اینجا یک مکتوب تعجیلا آمده است، بیاید اول از زمین آغاز می نمایم. السلام علیکم برادر اسلامی ما اکای حاجی مرزا، ما یک برادر اسلامی شما از دهه سری چشمه ناحیه شوراباد. بعد السلام، این که من عائله دار صاحب 3 فرزند هستم. من سال 2000 خانه‌دار شدم. از سال 2000 تا این جانب در خاندان ما همسر من بر ضد من کشماکشی دارد. مادر من با همراهی اپهایم صد راه من شدند که او را طلاق ندهم، که این دختر صغیره است، بی مادر است، گناه است، او را طلاق نده. امروزها باشد کاسه صبرم لبریز شده ایستاده است. همسرم به من و اهل خانواده همان تمام سخنهای قبیح را میگوید و با فرزندهایم میگوید که این پدر شما نیست، شما طرف این نروید. باور کنید داملای شیرین سخن، با این عمر جوانی از دست این زندگی ناآرام از این عمر سیر شدم و چندین بارها باور کنید در بالای جای نماز گریه کرده با پروردگار خود مناجات کرده گفتم که ای پروردگار، کدام وقت شما جان مرا از این وبای عصر خلاص میکنید؟ از شما داملای شیرین سخن احترامانه خلاص التماس و التجا می نمایم که به من یک جواب حقیقی دهید در همین نماز جمعه، طوری که بزرگان گفتند عمر اگر خوش گذرد زندگی خیزر کم است، ورنه ناخوش گذرد نیمی نفس بسیار است. خب من زمستان در نماز جمعه روز 23 فوریه 2007 و شما مکتوب نویساندم، جوابش را نگرفتم. از شما احترامانه خواهش میکنم جوابی مرا حتما گردان. الحال همین مکتوب آمده است. معنای مکتوب، خلاصه مکتوب به همه ما و شما معلوم شد که این برادر عزیز کسی باشد. من از اصل واقعه اگرچه درکدارم نیستم، لیکن همین مکتوب اگر حقیقت داشته باشد، اگر آنچه این برادر میگوید معنا این است که از زن صالحه این برادر ما محروم است، از زنی که از خدا میترسد، از زنی که از شریعت میترسد، از زنی که قبر و روز قیامت در پیش چشمش نیست. با این گونه زن این برادر ما حیات به سر برده ایستاده است. و چگونه ای که شما فهمیدید حتی در عمر جوانی هم از عمر بیزار شدم. بله این حقیقت دارد. چگونه ای که عزیز خدا را هم یاد کردن عمر اگر خوش گذرد زندگی خیزر کم است. بله در اصل حیات وقتی ناآرام باشد دیگر حتی عمر کو یک جانب طعام با لذت ترین طعام برای تو دیگر لذت ندارد. اگر بهترین خانه برای تو ساخته دهند با همه شرایط های حاضر زمان، لیکن در داخل خانه اگر این گونه زنی غیر صالحه وجود داشته باشد، این خانه هم برای تو هیچ گوی مقبولیت و هیچ لذت هم ندارد. بهترین ماشین اگر برای تو آورده دهند لیکن خانه ناآرام است، از جانب زن حرمت که نیست، این ماشین هم برای تو هیچ لذت ندارد. بله شاید در همین مکتوبه هایی که من دارم 50 فایدهش شکایت است. 50 فایدهش چی گویم؟ افسوس. حبیب خدا میگوید لو كنت آمرا احدا ان يسجد لزوجه لامرت المرأة ان تسجد لزوجها تعظیما لحقه. چیکار کنیم؟ معلم ما، معلم بشریت محمد صلی الله علیه و سلم که نزول او رحمت برای عالمیان است،
تعلیمات او برای مرد و زن فرض است، در سخنرانی می گفت که اگر انسان سجده کردن جایز می شد، هر آینه امر می کردم، وظیفه‌دار می کردم، سپارش می دادم تا که زنها شوهرهاشون سجده کنند. افسوس که سجده برای آدم درست نیست، افسوس که تعظیم برای آدم درست نیست. تعظیم و سجده فقط حق الله است، فقط حق الله است. و الا اگر به آدم اجازت میشد، این طایفه زنها باید شوهرهاشون سجده میکردند. به خاطر چی؟ به خاطر که خداوند الرجال قوامون علی النساء گفت، به خاطر که مردها مرتبه دارند، شرف دارند، قدر دارند نسبت به زنها. چیکار کنیم؟ معلم بشریت، بهترین معلم سخنرانی در این چنین بیان میکند. حضرت فاطمه مثل همین زنها زن بود و یگان گویم که جسم او یا ساخت او از یگان خاک دیگر نبود و هم آدم بود. لیکن یک بار در حیات خود با علی روبرو شدن. این حدیث صحیح است. یک بار در حیات خود شاید که حضرت علی را به حرمتی هم نه، بلکه شاید که باور کنه نمیدانم یک میده ترین سهو یا غلط از فاطمه گذشت. ولی امروز جوانای ما میگوید، دامنای عزیز میگوید به تلفن، شاهدم برادرها در اینجا، من در میکروفون دایم گپ میزنم، برای گوشهام در من شدگیم. میگن داملا اگر زن دهن شوهر نام گیرد زن طلاق میشود یا نمیشود؟ دهن شوهر. از سوال او چی معلوم میشود؟ این است که اون زن دهان این شوهر دشنام دادگی است. و سوی خدا پناه طلب میکنیم. از فاطمه این گناه گویم که جرم نگذشت، لیکن چیکار کرد؟ از خدا که میترسید، فکر آخرت که داشت، اطراف حضرت علی دور میزد، زاره میکرد: علی گناه مرا ببخش، علی سهو مرا ببخش، علی آن چیزی که از من گذشت به آب دیده زاره میکرد، مرا از گناهم گذر کن. وقتی این سخن به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رسید، رسول الله دوام به خانه دخترش فاطمه آمد. گفت کجا شد این؟ کجا شد علی؟ بچه عمک کجا شد؟ ابن عمکی. گفت نمیدانم، بیرون رفت. وقتی رسول اکرم آدم روان کردن، گفتن حضرت علی در مسجد خواب است. رسول اکرم خودشان به پیش علی آمدن، خودشان به نزد حضرت علی آمدن. حضرت علی میگه چهره مبارکش بالای خاک مسجد گذاشتگی و خواب بود. لیکن رسول اکرم آمده با یک نوازش حضرت علی را بیدار کردن، گفتن قم یا ابو تراب، خیز ای کسی که در خاک تو آلوده هستی، خیز از جا. حضرت علی وقتی ابو تراب شنید، پدر خاک، همین کنیت و لقبی که پیغمبر به علی گذاشت بسیار علی را خوش آمد. تا آخر حیاتش میگو مرا ابو تراب گوید، زیرا پیغمبر خدا مرا این کنیت، این لقب در خوابم گذاشتگی بود. ببین حضرت علی را گرفته به خانه دخترش آمد. خیلی چهره پیغمبر ناراحت بود. حضرت فاطمه این حس کرد، چیکار کرد؟ گفت پدرجان، گفت تو از من ناراحت نشو، به خدا قسم یک سهو عادی ترین از من گذشت، گردی حضرت این علی 7 پیچ تاب میخوردم، زاره و تولا کردم، مرا بخشید، بعد از خانه بیرون شد. رسول اکرم با غضب گفت اگر فاطمه قسم بر آن خدایی که جان محمد در دست اوست، اگر زمان علی ناراضی باشد و تو از حیات گذری، من جنازه تو را نمیخوانم، جنازه تو نمیخوانم. اونم دختر بودم. ولی امروز تمام زنهای روی دنیا را جمع کن، به خدا قسم به ناخون فاطمه برابر نمیشود. به ناخونش. برای چی او زاره میکرده است؟ برای چی او تولا میکرده است؟ برای چی او خواهش میکرده است که مرا ببخش؟ برای چی؟
همه این به خاطر آن است که ایما امرأت ماتت و زوجها عنها راض دخلت الجنه. این اونا میدانستند کدام زن از دنیا گذرد و شوهر از او راضی باشد، 8 در جنت برای این زن گشاده است. این اوای میدانست. پیش حبیب خدا آمدن شکایت کردند، گفتن ای حبیب خدا زنها احترام ما نمیکنند. رسول اکرم گفتن لا تؤذی امرأة زوجها فی الدنیا الا قالت له زوجته من رحول العین لا تؤذی قاتلك الله فانما هو عندك دخیل یوشک ان یفارقك الینا الیکی. بن حبیب خدا گفتن آزار ندهید، شوهراتان آزار ندهید، زیرا اینکه حورهای جنتی که برای این شوهرهای شما خدا آماده کرده است، در حق تو بر این زنی ناسپاس و ناشکر میگفت از قاتلک الله، قتل کنه تو را خدا، هلاک کنه تو را خدا. این شوهرها در پیش شما مهمان هستند، زود است که تو را ترک میسازد و نزد ما میآید. این است آن چیزی که شریعت ما میگوید. به این خاطر این خواهر اگر جنت خواهد، راحت قبر خواهد، دیدار پروردگار خواهد، دیدار رسول اکرم خواهد، تا وفات تا مردن شب باید که احترام شوهر را به جا آورد. لیکن ببینید هیچ امکانیت ندارد، روز به روز احوال تو بد می شود، سلامتی تو ناخوب می شود، پدر و مادر بالای تو قهر و غضب دارند، پدر و مادر تو مورد به احترامی قرار دارد. آخی از آسمان نغلطیده است، به نامش 3 طلاق از خانه پیش کردن است. تا امروز ما به کسی توصیه ندادیم که زن طلاق ده، تا امروز تا آز نمی سخنی که الحال برای شما گفتم. فقط احترام کنین، معامله کنین، صلح کنین، کاری کنین که زندگی هاتون خوب شود. برای من دادر عزیز اختیار داری. ببین میشیدگیش با پند و نصیحت می شود. پند و نصیحت کن، معامله کن، زندگی کن. بین که نمی شود، مرحمت. جواب: تو ارزنده من نیستی. رو تو زیب شخصی داری که برابر خانه در آمدن به نام 100 دشنام، صدها شرطه دیگر، انا مرحمت تو آدم خوب میشوی. مکتوبا را بسیار دراز می نویسند، خیلی مجبور این بسیار زاره و تولا کرده است خوانید. السلام علیکم داملا حاجی میرزا. بعد السلامم خواهش از شما دارم که مکتوب دویم باره مرا از دست ندهید و در نماز جمعه خوانده در کسیت ضبط کرده جوابش را به همه معنی هایش گردانید. بابای حاجی میرزا، من جوانی 31 ساله، معلوماتم عالی، صاحب جای کار، خانه و در، صاحب 4-5 فرزند، لیکن زندگیم زندگی تلخ است. راست گپ، من به شما چندین بارها روبرو شدم، حتی نشستم میخواستم در اطراف این مسئله با شما صحبت کنم، اما در گرد و اطرافم دوستها، شناسهایم بودند. شرم می داشتم که من در بین جمعیت آبروی کلان دارم. بابای حاجی، من 10 سال باز آیله‌دار هستم. در قسمتم یک زن بدبخت سگ بوده است که تا حال مرا عذاب می دهد. با من معامله خوب نمی کند. وقتی که به خانه پدرش می رود از من ناپرسیده با یگان بهانه رنگ قعری می رود. من به خانه آمده رنگ روی فرزندهایم را دیده باز رفته با یگان دلیابی زنم را گرفته می آرم. با نصیحت پدرش و اپهایش کار و رفتار می کند. این بدبختی زنم حس نمی کند که من شوهر دارم. با مادرم و خواهر و دادرهایم
رنگ سگ رفتار میکند. گپ گردانده چی گپی که نباشد جواب میدهد، حتی خاطر مرا نمیبیند. من با زنم نصیحت میکنم، چندین مثال های زن و شوهری را میارم و حتی چندین کسیته های امر معروف شما را میمانم، میگویم گوش کن. جواب میدهد که این گپ ها همش دروغ است. این بدبخت را بزاره نشد، بزدن نشد، و من گپ های میگوید که در شریعت این گپ ها تماما درست نیست برای گفتن شوهر. لیکن خاطر فرزندهایم چیکار کنم؟ نمیدانم. در وقت زدنم حقارت کردم، تمام حقارت ها را بر من گردانیده. میگوید که من هم خودم نغز میدانم که این بدبخت زنم دوزخی می باشد. راستی گفت من با این زندگیم خودم را شوهر مرد حساب نمی کنم، اما چی علاج؟ بابای حاجی گوید که زندگی ما با این زن درست است یا نه؟ من در حاضره با پدر و مادرم زندگی میکنم و من او چسکه برای خانه گرفتم. می توانم که در مدت کوتاه خانه اندازم، لیکن با این زنی بدبخت جدا شدن نمی خواهم. می ترسم که مرا بسیار عذاب می دهد. داملا مرا چی مصلحت می دهید؟ با من میگوید که از بحر شوهرم میگذرم و از بحر پدر و مادر اپا و اکم نی. از من دیده اولادهایش را بالاتر میداند. از گپ‌های شما بابای حاجی مثالش میارم، میگوید که اینها همش دروغ هستند. بابای حاجی میرزا به هر یک معنی کلمه های من جواب گردانید و آن نفرانی که این مکتوب مرا در نماز جمعه میشنوند خواهش میکنم که به من دعای کنید که این بدبخت زنم داند که شوهر چیست و چه خیلی بزرگ است. بابای حاجی بعد جواب این مکتوب با کسیت من با شما البته واخوری میکنم. ماه سپتامبر 2007 نویسنده بود است که چند روز بود خواب بود، دیگر موضوع هامون بودند. برادر عزیز و گرامی، اینم از مکتوب اوله، قریب که فرقیت ندارند. اینم شکایت از برای زندگی هست و دادر و برادر و اکه را از شوهر بالا داشتن. من هم میگویم که شما هیچ وقت از پدر و مادر و برادرهاتان نگذرید، لیکن اعظم الناس حقا علی المرأة زوجها، بزرگترین حق در نزد زن این اولین شوهر میستد. شما بزرگی شوهر شناسید، حق شوهر شناسید، شما از پدر و مادرتان نگذرید. لیکن دادر عزیز، من حیران میشوم که این کسیت من برای عائله تو چی تأثیر میبخشد زمانی که گوید همه این دروغ است. وقتی این سخنها را دروغ که گفت، برادر در بین شما علاقه نکاح نیست، حتی خانداری که شما دارین این خودش حرام است. سخنی که من میگویم برای شما تا امروز غیر آیت قرآن و احادیث های رسول اکرم چیزی صدا نداده است. سخن خدا دروغ، سخن پیغمبر دروغ، تو کافر هستی، زن و طلاق است. این تو دیگر زندگی حلال نداری. این زن برای تو علکه بیگانه است. با که نداره دادر عزیز، رزق رسان تو نیستی. تربیت کننده فرزندها اگرچه تو باشی، پاسبان اساسی الله است. اینقدر تو اگر دلمانده باشی، اینقدر تو خسته شده ای، آب و روی تو در بین یار و رفیقت کاسته شده است، برای تو هم توصیه همین است. توصیه میسی توصیه اول است. از درد و غم میخوای خلاص شوی، ابغض الحلال الی الله الطلاق است. بدترین حلال ها به سوی خدا طلاق است، لیکن حلال است. حالتهای ضرورت در حلال می شود. برای چی زنهای پیش من میآیند از شوهرهاشون شکایت میکنند؟ اونها را من نیز توصیه دادم، میلش جدا شد. شاید خدا برای تو یکان شوهری خوب دهد. برای همین شوهرهایی که امروز بیچاره ها گویم از پدر و مادرشان هم دعا گرفتن نمیتونند، پدر و مادرشان هم بیچاره در حالتهای پریشانی قرار دارند، از همه این دیده همون را جواب دادن بهتر است. برای این دادر عزیز با من روبرو شد،
همه این اکو من برای تو بیان کردن نمیتونم، وقتای زیاد میگیرد. فقط یگانه راهی که اگر خواهی برای تو خوبی آرد، همین از جواب میدی، جانت خلاص میگرد. رفیق داملای تاجیکان جهان، داملا میرزا که ما همه زمین مخلصی شماییم. از شما من استقامت کننده شهر کلاب هستم که کوچه‌ش نمیخوانم، زیرا یکی مبادای کوچه‌ش کوچه بولوار نبوده است. خب نامشم نویسانده است، حجرشم نویسانده است. و 3 سوال ما در مراجعت کرده است. این سوال دیروز در دست من دادن که همین جمعه خوانید. خب سوال یکم، شخص زن دارد و 3 کودک میده، سین و سالش از 4 ساله تا 8 ماهه. زنش را مجبور کند که تو ماشین من را بشوی و من سویدن می روم و لباس هایم را اتیو کن، من تا که فسان باشم و با سویدن رفته برگشته کارهایش را با زنش نقل می کند. این در شریعت درست است یا نه؟ دوم، در بیگاهی عید رمضان بعد شام روزه را ناشکاییده 3 کودک میده‌اگ را که سین و سالش از 8 ماه تا 4 ساله است از خانه با مادر بیمارش پیش کرده است. این چه حکم دارد در عید رمضان؟ سیوم، آدم نمازخوان میتواند که با زنش روبرو شود و زنش را من پدر و مادر تو را، اولاد تو را فلان میکنم گفته دشنام میکند. این خیل آدم ها در شریعت چی گفتنی هستین از شریعت؟ این 3 سوال مثلا 2 تاش در اطراف کدام مردی گویم حرامی هست، کدام مردی خیلی گویم بدبخت و از خدا نمیترسیدگی هست. و سوال 3 اینم در حق همون مردهایی که از خدا و پیغمبر نمی ترسن و اولاد اجداد و پدر و مادر زن دشنام می دهند صحبت می رود. اولا دادرای عزیز، پدر و مادر زن دشنام ندهید، اولاد اجداد زن دشنام ندهید. پدر و مادر او اولاد اجداد او اولاد اجداد توست، پدر و مادر او پدر و مادر توست. بسیاری پدر و مادرهای هستند که نمیخواهند که دخترهای اونها این گونه سرکش و این گونه گویم که شوهرها را احترام نکنند. این خیل نیستن، اونا نمیخواهند، لیکن همون فرزند طبیعتش همون است. و این خاطر دشنام دادن شما در اسلام شما را فاسق میگرداند، شما گناهگار میشوین، از این هیچ پاداش نمیگیرین. زیرا رسول اکرم میگوید که زنها بالای شما حق دارند. یک حق شنمین است که ولا تقبح، شما زنها را دشنام ندهید، زنها را مورد تحقیر حتی مورد زدن قرار ندهید. این سفارش از جانب خدا و پیغمبر است. لیکن وقتی که شوهری که خودش را شاید که اکنون به غیرت گیرد، جسور گیرد و به طرف زن ماشینی من از زیبا کن، لباسهای من از زیبا کن تا که من از پی مثال زنا کردن می روم و بعدا آمده عملهاش باز در نزد این زن حکایه می کند. آیا حکایه کردن این زن در اسلام چی معنی دارد؟ برادرای عزیز و گرامی، من اولا در همین خواهر عزیزم حیرت میمانم. وقتی که تو نظر به زنهای کوچه، نظر به زنهایی که جامعه را فساد میکنند، جوانهای ما را امروز از راه نیک، راه خوب و راه درست برآوردند، وقتی از زن کوچه دیده تو در پیش این شوهر بی‌قدرتر هستی، تو احترام نداری، با تو آنگونه که با زن بیگانه صحبت دارد با تو صحبت ندارد، آنگونه گلدسته و دوخی هایی که به زنهای کوچگر هدیه میکند تو بار در حیاتت ندیدی، تو چی ضرورت داری با این خیل مرد حرام زندگی میکنی؟ تو چی ضرورت داری؟
زیناکار باید زن زیناکار گیرد، و برای آدم حرام زن حرام در کار است. تو چی ضرورت داری؟ و تو میبینی قدر نداری، قیمت نداری. باور کنین به خدا قسم، همون جوانهایی که امروز در کوچه ها زنا میکنن، افلاسی میکنن، از نظارت دکتر گذرانشان یا سیفلیسن یا تریپرن یا سپیدن. در کوچه زنی آواز نیست. در یکی از این بیماری ها همین جوان ها گرفتار هستند. اگر زنی بیمارم که نباشد، خدا در قرآن ولا تقربوا الزنا انه کان فاحشة و ساء سبیلا، پروردگار از بالای 7 طبقه آسمان خدا با بندش مهربان است، خدا بندش دوست می‌دارد. چیزی که به ضرر بنده است، به خطر بنده است، خدا از بالا ما را خبر داد. به زنا نزدیک نشو، نزدیک به زنا نشو. ولا تقربوا الزنا، بین خدا ولا تزنوا نگفت، زنا نکن نگفت، بلکه به زنا نزدیک نشو، زیرا این بدراهی است، خطر دارد. اگر من باوری دارم انا همین جوان حرامه، اگر یک طبیب گوید که تو زنا نکن که در روده تو یا در معده تو یا در یگان جسم تو ضرر میرسد، سخن طبیب قبول میکند و سخن خدا را پشت سر میپرتاید. حالان که از طبیب دیده، از دکتر دیده، خدا برای تو داناتر و خدا برای تو مهربانتر است. الله حکمت اینه میداند. خداوند به حکمت هیچ چیز را حرام نگردانیده است. خدا رحمت کند حسین واعظ کاشفی را در تفسیر حسینی میگفت که تو را رحمان همه گوید که ای مومن مخور باده. بین خدا از بالای 7 طبقه آسمان میگفت این الخمر والمیسر اینا رجس من عمل شیطان، عرق نخور، قماربازی نکن، بت پرستی نکن، پیش فالبین نرو، اینا پلیدن، عملهای شیطانن. میگوید سخن این را چکار میکنی تو؟ تو را رحمان همه گوید که ای مومن مخور باده. خدا میگوید عرق ننوش. تو را ترسا همه گوید که در صفرا مخور حلوا. ببین مقایسه را ببینیم. میگوید وقتی که نزد طبیب رفتی، طبیب برای تو گفت که الحال ما تو را معاینه کردیم، تو کسل قند بوده ای یا کسل معده بوده ای یا کسل جگر بوده ای، زنهار یک عرق ننوشی. در همون ریسپتش، در همون گویم که کاغذی که برای طبابت تو میدهد همونجا می نویسند که مبادا به عرق نزدیک نشو که جگر درد میکند، روده ها تا زلال میتد، معده تا میسوزاند و دیگر. حضرت حسین واعظ کاشفی چی گفت؟ ببین سخن طبیب ببینین و سخن رحمان ببینین، کدامش قابل قبول شد برای آدم نادان، برای آدم نافهم؟ نمیمانی زنادانی برای گفته رحمان، بمانی شهد و شکر را برای گفته ترسا. ای آدم بی عقل، ای انسان بی فراست، ای آدمی که تو تفکر نداری، تو معنویات نداری، تو فرهنگ نداری. حسین واعظ کاشفی میگوید خدا تو را الکی از خطر این خبر داد نیستادی؟ لیکن امروز یک انسان تو را میگوید که در وجود تو زلال دارد، سخن یک انسان قبول کردی. لیکن الله از بالای 7 آسمان میگوید به زنا نزدیک نشو، زنا خطر دارد، زنا بے برکتی دارد، شرمندگی دارد، بے آبروگی دارد. سخن رحمان قبول نمی سازی. از سخن رحمان چی ضرر دیدی؟ آمده با زنا را در نزد زن خود صفت میکند، نقل میکند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حدیث مسلم است، قسم به خدا، این من اشر الناس منزلتا عند الله. ببینید بدترین مردم در پیشگاه خدا، پیغمبر خدا گفتن کی است؟ آن کسی که شب با زن خود خانه‌داری میکند، با زن حلالی نکاحی خود خانه‌داری میکند، زن با او هم خانه‌داری میکند، سحری که شد
همون خانه‌داریش در بین مردم نقل کند، بدترین مردم در پیشگاه خدا هست. ببین زندگی حلال خودت، خانه‌داری که از روی طبق شریعت برای تو حلال درست بود و یا حکایت کردن این که گناه باشد، تو این زنا را از روی لذت و از روی گویم شوق و از روی این قدر بدبختی از وقت صفت میکنی، از خدا نمیترسی؟ از خدا نمیترسی؟ خدا در قرآن سأصله سقر و ما ادراک ما سقر لا تبقی ولا تذر، خدا میگوید برای بندگان من اعلان کن که آن دوزخی که اونها در گوش دارند دوزخی است که لا تبقی ولا تذر، تو را نمیگذارد گوشت و پوست و رگها تا دوزخ میخورد، نگه رهات نمیکند تا زمانی که هلاکت نکند. پسترین عذاب دوزخ حبیب خدا گفتن چی است؟ فی اخمس قدمیه جمرتان یغلی منهما دماغه، پسترین عذاب دوزخ همین بود است که در پاشنک پات پروردگار دو لخچه علاوه می گذاشته است، آنچنان حرارت داشته است که یغلی منهما دماغه، از بینی ها زرداب سر می کند. این پسترین سبکترین عذاب دوزخ است. از خدا ترسید برادر عزیز، توبه به سوی خدا کن، توبه به سوی پروردگار بکن. زندگیت را با این زن زندگی خوب گردان. و الی خواهر عزیز، اگر این انسان از این راه بد نگردد، در دست این بودن تو در همچنان است که تو غریب هستی، تو غریبی، تو زود از دست این آدم ناپاک خلاص شو. این آدم ناپاک ارزنده تو برای خواهر ندارد. برادر عزیز و گرامی، همه شما امروز وضعیت میدانید، کوچه را میدانید. امروز زنا بسیار انجام دادنش آسان شده است، به حد آسان شده است. با 5 سامان هم شما زنا میکنید، لازم شود 1 سامان هم میشود. لیکن احتیاط کنید، احتیاط کنید، با زنا نزدیک نشوید، زیرا آدم ایمان شبای میدهد، آدم به فیض و به برکات میشود، زندگی خوب اصلا نمیبینی دیگر. به این خاطر برادر عزیز، این خواهرم حقوق داری که اگر ببین نصیحت کن، با نصیحت اصلاح شود این جوان، زندگی تا دوام ده. لیکن نشد از دستش برا تو یک آدم این آدم پاکیزه و با صبر باشی، خدا برای تو یگان شوهری با صبر و با حیا را نصیب گرداند. تو زیب یک گویم زن یک باید یک مرد باشی که آدم خدا ترس و آدم با صبر باشد. بگذار این آدم حرام باز یک حرام دیگر را گرفته زندگیش کردن گیرد. خب اینجا یک سوال دیگر آمده است، تعجیلا بوده است، امروز سوال هامون ماند. داملای عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا شما را همیشه صحت و سلامت نگه دارد. شما حس میکنید نمیکنید با خدا خیلی بهبودی در مردم شما پیدا کرده. دعا میکنم که خدا باقی مانده عمری مرا به شما نصیب گرداند. نه برادر عزیز، خدا عمری خود به خود نصیب گردانه بود. ما را هم تقدیر کرده چیزی که باشد خدا همون عمری خودمان هم بینیم کفایت میکند. آیا زن میتواند که بررسی مردکاری رود؟ نمیتواند. امروز زنها بررسی مردکاری میروند. همین بچه‌هایی که از روسیه آمدن همینا را پرسین، احوالشو نپرسین. اینا بیچاره جای سرپناه نمییابند، اینا این حالت خوب ندارند. این خواهر عزیز است، مادر عزیز است. تو وقتی میروی اونجا ده، تو از کجا؟ تو قوت کاری نداری، تو قدرت کاری نداری، تو مادری، تو غمخواری، تو یک وجودی، تو پوری رحم است. برای تو کارها، برای تو برنامه های زیاد در حیات وجود دارد. تو اگر خواهر گپی مرا گیری و
سخن مرا قبول کنی، آنچه که برای تو میگویم سخن خدا و پیغمبر است. برای تو بهترین وظیفه این است که همیشه اولا دعا کن که خدا یک شوهر خوب دهد و از دامان تو فرزندهای خوب دهد و تو در خانه همچون معلمه فرزندها تا تعلیم دهی. این بهترین وظیفه برای توست. 5 وقت نمازت تا در وقتش خوانی و همیشه خانه تا پاسبانی کنی و خانه تا آباد کن. انا این است برنامه و این است وظیفه تو خواهر عزیز. تو در روسیه رفته آواره میشوی، در روسیه رفته عذاب میکشی، در روسیه رفته دست به دست مردم میشوی، عاقبت چی میشوی؟ برای همین جایز نیست تماما. دوم، در طهارت دست و روی پای، در طهارت دست و روی میگویند، طهارت دست و روی میگویند، پای شسته میشود یا نه؟ میگویم که مثال بچه طهارت دست و روی کو، در این حالت پای هم شسته میشود. اگر پای که نشستی نمازت نماز نیست. طهارت دست و روی گفته مقصد یک مختصرا گفتن، یعنی پای هم شستنش داخل می شود. مقصد یک که باد شما می براید یا در خواب میزنین بیدار می شوین، این حالت ها در مثال استنجا شرط نیست، طهارت دست و رو شرط است، پای ها تو نمی شوین. خب سوم، یک نفر که سین و سالش هم به جای رسیده است میگوید که همه بلندشوی نرخ و نارسایی و کمبغلی مردم از حساب مسجدهای بسیار ملاها هست. آیا به این خیل آدم اسلام چه حکم میکنه؟ یک بیچاره سین سالش که گذشت، این آدم هوشیار نیست کسی گفته است، این دیوانه است. آدم هوشیار هیچ وقت نمیگوید که بلندشوی نرخ، کمبغلی مردم از حساب مسجد بسیار و از حساب داملاها هست. این آدم هوشیار نمیگویند. برای همین شاید جین دارد، برادرای جینخوان هست، بیاید ما مراجعت کند، انشاءالله روان میکنیم به پول حساب خود من آنها میخواننش. این آدم دیوانه است به خدا قسم. این آدم هوشیار نیست، این آدم به عقل هست، این آدم به فراست است. این آدم اگر عقل هم داشته باشد خدا ندارد، شریعت ندارد. این دروغ است. اون پیشانی که تو در زمین میگذاری و در زبانت غیبت مسجد داملا است، تو دروغ میگوی، تو نمازخوان نیستی. این نماز در پیش خدا هیچ قدر و قیمت ندارد. تو چگونه زبانت میگردد مسجد تنقید میکنی؟ چگونه زبانت میگردد از بسیاری مسجد شکایت میکنی؟ تو چگونه مسلمان هستی که داملا را تنقید میکنی؟ داملا چی زلال آورد؟ داملا کسی است که پیغمبر خدا میگوید ان الله و ملائکته و اهل السماوات والارض و اهل السماوات والارض حتى النملة في جحرها و حتى الحوت لیصلون علی معلم الناس خیرا. پیغمبر میگوید، پیغمبر خدا میگوید الله، ملائکه های او، آن چیزی که بین زمین و آسمان است، مورچه در سوراخی، ماهی های در بحر، در حق داملاها طلب مغفرت میکنند. پیغمبر میگوید در حق عالم ها طلب مغفرت میکنند که خداوند عالم ها را نگه دار که اینها روشنی هستند، اینها چراغ هستند، اینا مردم از راه بد و از راه خطا خبر میدهند. اینا پیغمبر خدا میگوید. پیغمبر خدا میگوید ان الملائکه لتزع اجنحتها لطالب العلم. به سواد به خیرت زمانش گذشت، بس کو تنقید کردن. او با تنقید کردن تو عزت عالم کم نمی شود، آبروی عالم کاسته نمی شود. پیغمبر خدا میگوید ملائکه ها لتزع اجنحتها. گوش کنید، حدیث صحیح پیغمبر است. ملائکه ها پرهای خود مثل قالینه که شما در پیشواز یک مهمان میپرتایین، قناتهاشون میگذاشتین، عالم ها بالای اون قطع حرکت میکنن. پیغمبر خدا میگوید، پیغمبر خدا میگوید ان العلماء ورثة الانبیاء. عالم ها وارثای پیغمبرند. تو وارثای پیغمبر سنگ بزنی، تو از وارثای پیغمبر نالان میشوی. این برکت یعنی همون عالم ها هست که باز کمی برکت در بین ما و شماست.
این دعوت واعظها هست که کمی در بین ما و شما برکت ها وجود دارد. تو مولوی جنون گوش کن، به عقل به زینهاری به صد زینهار زبان از رنجش مردان نگه دار. همان قوم برافت مبتلا شد، ز آزار دل مرد خدا شد. آیا آزار دل مرد خدا قیمتی می شود؟ بے برکاتی از آزار دل او می شود، از وجود او، از بسیاری او نمی شود. که 100 بار این جهان از آه دل سوخت، ولیکن به ادب عبرت نآموخت. شناس ای کور دل، ترا میگه شناس ای کور دل، آتش نفس را بکن اندیشه روزی پیش و پس را. سگ از اخلاص آمد جنس آدم، زی به اخلاصی آدم شد زی سگ کم. شما سگ اصحاب کهف بینه، پای آدمای دامله ها را گرفت، روز قیامت شکل آدم میگیرد، جنت میرود. لیکن آدمی که حرمت عالم نمیکند، از سگ میگه درجهش پست است. من به این چی میگویم؟ همون سخن مولوی خدا رحمتش کند. هزاران کاروان رفتند دو دو، هنوز این سگها دارند او او. هزارها کاروان عالم ها رفت زیر خاک شدن و این سگها از جکیدن باز نماندن. میجکن اینا سگ میگن، اینا میجکن. نخواه اهل علم شما تنقید کنید، نخواه کسانی که غمخوار شما هم به خدا قسم بهبودی برای شما میخواهم بیارند. میخواهند که شما در قبر راحت کنید، در روز قیامت عزت یابید، در دنیا شما مدنیت حتی پیدا کنید. با اینا را شما غیبت میکنید. و کدام قانون همین راست میاد؟ اگر این آدم کردیل، این آدم اگر میگفت که از روی انصاف میگفت، بلندشوی نرخ نرسیدن مواد یا کم بضاعتی در مردم از روی کازینو ها پیدا شد، من ترا میگفتم رحمت. از روی فاحشه‌خانه ها پیدا شد، از روی عرق نوشی ها پیدا شد، از روی تنقید عالم ها پیدا شد، از روی غیبت و از روی خیانت پیدا شد، از روی قمارخانه ها پیدا شد، از روی آن خانه هایی که امروز 5-6 دختر تاجیک در داخلش مردهای بیگانه و خودی را قبول دارد و 5 و 10 روز دراز جواب داده ایستادند. با اینها نرخ بلند می شود دادرای عزیز. با اینها هوا نمی بارد. فحش فاحشگی ترقی کرده است. حبیب خدا در حدیث گفته است اگه من جای در معلم دارم، تو بر این به عقل هیچ وقت پشتیبانم نمیگیرم، تو بر این به عقل گوشم کنم نمیکنم. لیکن کمتر دردم میکند، کمی دردم میکند که اینقدر مهنت و زحمت و کوشش برای تو بر این انسان ذره قدر نداشته باشد. پیغمبر خدا میگوید هر وقتایی که اگر فحش و فحشایی زیاد شد، مریش پیدا می شود، مریش زیاد می شود، مردن زیاد پیدا می شود، هوا قاق می شود، هوا قاق می شود، دیگر نمی بارد، خشک می شود. و دیگر این که ریسک ازلی است. این ریسک نه در دست داملا است، نه در دست رهبر دولت است، نه در دست پیغمبر است، نه در دست ملائکه است. این ریسک ازلی است. این ریسک خداوند در قسمت تو چیزی کشیده باشد. اگر ای انسان، اگر آرد 200 تومان شود، قسم به خدا من پروا ندارم زمانی که الله خودش رزاق اعلان کردگی است. من رزق رسان هستم گفتن. الله خودش رزاق اعلان کرده است، 500 سوم که شود پروا ندارم، الله میرساند. آتر خدا غیرت بگیرد. امین مثل رابعه ادویه نمیشوی. رابعه ادویه را گوش کنید قصه‌ش. زنک بود، زن میگوید که اگر تمام زمین آهن گردد، آهن دیگر یگان جای کشت و کار نماند، کل زمین آهن گردد، آسمان از باریدن منع شود، تمام مردم روی دنیا اگر عیال من، فرزندای من باشد، رابعه ادویه میگه قسم به خدا پروای نان یافتن ایشان ندارم، زمانی که خدا خودش رزاق اعلان کردگی هست. ان الله هو الرزاق. و اعلان کرده است که من رزاق هستم، من رزق رسان هستم. گفته است تمام دنیا آهن شود، زمین کشتکار باقی نماند.
آسمان از باریدن من شود، تمام مردم فرزند من باشد، پروای نانیابی ایشان نمی کنم زمانی که الله خودش رزاق اعلام کرده است. تو معنای این گپ اگر خوب درک کنی باور کن بعد ممکن تو اصلاح شوی، ممکن اصلاح شوی. حضرت موسی علیه السلام خدا رحمت و مغفرت جان کنه در قصه ها برای عبرت آمده است که وقتی که خدا جانش میگرفت کودکای خردسال داشت، میگد مایل به سوی هم فرزندای خردسال شد و گفت پروردگارا جان من قبض میکنی. این روایت است، صحیح است دروغ است من نمیدانم، در کتاب خواندم. جان من قبض میکنی، فرزندام حالش چی میشیده باشد؟ الله برای تعلیم موسی نبود، برای تعلیم ما آدمای بی سواد بود. گفت موسی نزد دریا برو. نزد دریا آمد، عصا را گفت در دریا بزن. گفت عصا را بر دریا زد، دریا خشک شد. نگاه کرد در زیر دریا یک سنگ خیلی کلانه. گفت را گفت سنگ گفت به عصا بزن. گفت حضرت موسی میگد آمد بعد عصاش سنگ زد، دو بولک شد. داخل سنگ تماشا کن. وقتی نگاه میکرد موسی در داخل سنگ کرم و در دهان کرم علف سبز است. الله در داخل سنگ در حال یک کرم فراموش نمی کند، رزق او را در داخل سنگ می رساند، رزق تو را فراموش می کند. از این خاطر برادرای عزیز و گرامی، فحش و فاحشگی، بی اطاعتی، نافرمانی، عرق نوشی و عرق فروشی، بی نمازی، از خدا نترسیدن اوج که گرفت. الله اگر رحمان و رحیم هم باشد آخه وای قهارم هست، قهارم هست، قهر میکند. جبارم هست، سخت میگیرد. حضرت مولوی میگوید به هر بنده وعید حق نظیر است که ایزی دیرگیر و سختگیر است. دیر میگیرد و سخت میگیرد. ما اصلاح شویم، ما همیشه با دعا باشیم، ما به سوی خدا رجوع کنیم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید یک سبب کمبغل شدن مردم و بلند شدن نرخ و نوا به چی وابستگی دارد؟ به نبودن موعظه. امر معروف ترک می شود. موعظه ها وقتی ترک می شوند، پند و نصیحت ها وقتی قطع می شود، این گونه بدبختی هم در جامعه پیدا می شود. خدا همه شما را در حفظ امانش نگه دارد. این برادر عزیز کسی باشی اثر اسلام بیار، تحقیر عالم و تحقیر مسجد آدم بیدین میکند. این شوخی نیست. ادبگاه محبت ناز و شوخی بر نمی دارد. از این خاطر قوتی نیکی نداری بد مکن. در حق عالم ها و پیشواها و مسجد ها خدمت کردن نمیتانی، سنگ نزن، غیبت نکن، پشتیبانی کن. مسجد جایی هست که الحمدلله برای شما اخلاق حمیده میدهد. اگر در وجود شما خدا ترسی را جای نکنند، شما عالم می سوزانید. خب السلام علیکم اکای حاجی مرزا، سوالی دارم. مردم محله ما میگویند که همون شپلکی که به نام ارواحک هست، خب وقتی به خاندان آمد بالای او آرد را بپاشیم تا که از خانه او سیر رود. این حقیقت دارد یا ندارد؟ البته حقیقت ندارد دادرای عزیز. اونم شپلک هم از جمله دیگر شپلک هایی که گوییم که حرکت میکنن، پرواز میکنن، خب اینش هم از جمله همونش است. برای این بالای این آر چپیدن و یا آمدن او یگان معنای را افاده کند، یگان معنا ندارد دادرای عزیز و گرامی. به این خاطر اونا را نامشان کدام انسان ارواحک مانده است و ایلا ارواحا به خانه های شما نمی آید. این من جمعه گذشته هم از کتاب دارالعلوم دیوبند برای شما دلیل ها و حجتاش بیان کرده بودم. به این خاطر اونا هیچ معنای ندارد.
اونا خواه در خانه شما می ایستند، خواه اگر خانه پیشان میکنین حق شماست. مثلا یگان معنی ندارند. این در همه همین گوشه تاجیکستان همون شپلکایی که به نام ارواحک میگویند، گویا که گذشتگان شما گرسنه ماندند، گذشتگان شما بی دعا ماندند، بی خیر ماندند. خب اینها همچو آمده شما را خبردار میکنند؟ نه، این معنای را تماما ندارد. ممکن که گذشتگان ما و شما خدا خیرشان دهد دیدن که مردم مقصد خیر احسان نمیکنن، خیر احسان فراموش کردن، به همین راه ها مقصد شماها را مثال دلالت کردن که یعنی ارواح ها ناشادن و ناخوبن و ناریزان، یک طبق نام که گفتگی ممکن همیتا با همین حجتاشان و با همین راه ها از جانب خاندان شما خیر شود گفتد، همین راه ها را پیش گرفتند. و الا در اسلام این اصل ندارد. اعتقاد کنین گناهگار میشوید. درباره تواضع حضرت امام اعظم ابو حنیفه نعمان مذهب ما که 60% مسلمان های روی دنیا در این است یگان موعظه میکردید. خیر خدا خواهد اکنون سال 2009 سال بزرگداشت ایشان است. خدا خواهد ما اطراف این وعده داده بودم که چند جمعه خدا خواهد من بزرگی این ایشان به شما معرفی میکنم، اگرچنده که شاید که بزرگی این اونقدر وقتای گیرد که به همه این ما و شما نرسیم، لیکن به هر عالم که باشد آن چیزی که در کار و لازم است من خدا خواهد به سمع شما میرسانم. برای چی؟ امروز اکثریت دنیا پیروی مذهب ایشان است. این یگان معنی دارد، این یگان حکمت دارد، این یگان بزرگی دارد که اکثر مردم پیروی امام شافعی نه، امام احمد حنبل نه، امام مالک نه و امام ابو حنیفه رحمت الله علیه است. بین اونام اهل سنت و الجماعه، در مذهب اونها بودن هم گناه نیست، لیکن مردم این راه را زیاد اختیار کردن. چی سبب بود؟ خدا خواهد دادر عزیز من برای شمالی جوابش میگویم. التماس داملای محترم حاجی میرزا، از شما خواهش داریم که ثبت آواز شما در لنت ها گوش کرده می شود، در دیسک ها نه. از شما خواهش داریم که اخوای میکروفون را پس کنید که مخلصانتان طلب کردند. با احترام مخلصان شما، شهر کلاب و ناحیه واسع. خب در دوامش در حق رئیس واسع مومنوف دهقانشاه که خانه ما را یاری رسانده ایستاده است دعا کنید. دیگر ستار و درمانوف و حاجی سفرعلی و دیگر خیر خدا عمراشون دراز کنه و دولتهاشون باز هم بیشتر گردانه و همچنان برای اونها خدا فهمیش و ذکاوت نصیب کند که در برابر مال داشتن باز در ذهنشون یادی دستگیری مسکین ها و فقیرها همیشه باشد. آمین یا رب العالمین. خیلی که اخوی میکروفون حالا پس کردن همون جمعه گذاشته و همین چیز درست کردیم. السلام علیکم اکه حاجی، خدا شما را راضی کند. من به شما درباره یک شخص گفتنیم. این شخص در مسجد شما نماز میخواند. من فرزند وی هستم. پدرم وقتی که در خانه می آید با غضب نگاه میکند. با سبب دعوت شما مادر ما صاحب ساتر و نمازخوان شد. به حرمت شوهر می رسد. پدرم یک روز در خانه در آمد. مادرم در نزد پدرم خدمت میکرد. پدرم بالای جایگاه خواب فلج شده است. آمد و به جسد مادرم با مشت و لغت میزد. من پرسیدم پدر جان چرا مادرم را میزنید؟ پدرم به من دشنام داد و خف کن گفتند. من فهمیدم که پدر من زنی دیگر میخواهد، لیکن شرایطمان نمیرسد. ما در یک کوارتیر خب اجاره میشینیم. من میخواهم که با این پدرم همچون برادر اسلامی نصیحت کنید. خدا شفای کاملش دهد. که آدمی که فلج شد، بیمار شد، دیگر تا جایی که زن مشت و لغت خوب میکند، به جای این باید که همیشه گویم مروت کند، معامله خوب کند که او دیگر دستنگر همون زن است.
دیگر خیلی دستنگری است، جای دیگر سیاست و جای لط و کوب نیست. حالان که آدمی تندرست باید این عمل انجام ندهد. حالان که آدمی که با فلج شده باشد در همین خیل حالت باز تو اگر گوییم که این مادر از زیر زدن و کوفتن قرار دهی و این آدم خدا ترس باشد و با تو را حرمت کند، این خیلی گوییم آدمگری کلان از جانب زن شماست. ولی تو در حالت فلج باشی و باز نیت زنگیری داشته باشی، خدا خیر دهد. حضرت مولوی جنون میگو کفنواری تو آوردن به بازار، کفنواری تو آوردن به بازار، تو در فکر عروسی نو خریدار. تو کفنوار تا بازار دا آوردن تیار، تو در فکر عروسی. برادر عزیز فکر اون طرف شکو نکن، انشاءالله اون جانبش برای تو بهتر است. زیرا که البته زن کسی میگیرد که در خانه اجاره نمیشیند، زن کسی میگیرد که او دست بالا دارد، شرایط دارد، او پگه مرد هم امو درد سری امو آته و آچه و درد سری هم داده را اکه نشود. با به خودش یک خانه داشته باشد، با به خودش یک شرایطش باشد که گویم که خیلی پگه هم که یک آدم دیگر هم که گرفتش بگه خدا رحمتش کند آدمی بناموس بده. این است مقصد. آخه این چی است؟ مثال در حالت خودت حالت مرگ در قرار داری و باز مقصدات خیلی مقصدای عجیب. داملا حاجی مرزا، ما 4 نفر از ناحیه قبادیان با زیارت شما آمدیم. برادرها از دیروز همراه ما هستند. با شما اخلاص کلان داریم، کسیت‌های شما را گوش و تماشا میکنیم. به ما معقول میباشد عمر شما را دراز کند، همه وقت در دعوت اسلام باشید. ما از شما خواهش می‌نماییم که در حق پدر و مادر و گذشته هایمان دعای خیر کنید. ما به نیت حج داریم، از شما امیدواریم که دعای خیر دهید. پدر مادر اهل گذشتگی‌هامان را خدا مغفرت کند. شما را مثل پیامبر خدا دوست می‌داریم. خداوند شما را قدماتان دم حسنات دهد، پدر و مادراتان مغفرت بگرداند و خداوند این سفری نیک و سفری خیری که شما اراده کردین برای شما نصیب کند و از شما خدا قبولش گرداند. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم دامنای عزیز. بسیاری دخترها از حساب تلفن‌های دستی بیراه شدند. نصیحت کنید تا که برادر و پدران اونها همراه شما نماز میخوانند و به اونها خریدن ندهند. درست گپی، خیلی با مورد، خیلی با معنی که دخترهای جوان اگر شما ببینین در کوچه ها اکثریت همونها بیچاره در گوش ها تلفن فقط و فقط صحبت به عاشقای خود دارند. کم از جوان دختری که مقصد گویم تلفنی که برای او داده می شود او تلفن مقصد با یگان کارهای تعجیلی که برای خانه باشد یا برای مثال با پدر و مادر صحبت داشته باشد، کم از اون دخترهایی که فقط در این راه صرف کنند. و این خاطر پدرای عزیز، دادرای عزیز، یگانه چیزی که امروز بله خواهرای ما در خطر دارند، بچهای ما در خطر دارند، همین تلفن است. من نمیگویم که این تلفن مثال تلفن داشتن نادرست باشد، نه، این خیلی خوبی دارد، خیلی پیشروی است. ما پیشروی ها را دستگیری میکنیم. لیکن امروز برای دخترهای جوان الله که گویم که فقط و فقط تلفن کردن، با مردهای بیگانه صحبت کردن، با مردهای بیگانه جای ملاقات معین کردن، بغیر همین زیان دیگر چیزی آوردگی نیست. برای پدرای عزیز، دادرای عزیز، اگر شما خواهید که دخترای شما از یک راهی باز نادرست اگر گردن، اونا را صاحب تلفن نکنید، در دستشان تلفن ندهید. حتی جناب عالی را ببینید برای مکتب بچه ها تا تمام کردن مکتب دادن تلفن در مکتب ها هم اجازت نداده بودند، داشتن ماشین در مکتب ها هم اجازت نداده بودند. لیکن امروز متاسفانه معلم ها میتونن این بچه ها را در مسجد میبینن، لیکن تلفن ها را در دستشان نمیبینن. 4 بچه اگر مسجد بیاید بعدی درس، حالا که قانون اجازت میدهد که جوان پسر آمده نمازش در مسجد خواند بعدی مکتب، ما در حالت مکتب جانبدار نیستیم، اون میبیند، اون زیر تنقیب قرار میدهد. لیکن تلفن هایی که سفارشی گویم سرور دولت او را نمیبیند، یا لباسی که او جوان دختر تماما بی‌معنی کرده است، افلاس کرده است، او لباس او را نمیبیند. برای همین برادر عزیز، ما هم جانب، ما هم معلم مثل تو.
برای همین شما هم جانب خوبی ها را هم نظر کنین، هر چیزی که به فایده باشد نظر کنین، ما هم جانب دو. لیکن چیزی که فرمان است، چیزی که امروز ویران کننده است، اونش دم غمخور باشید. برای همین نکنین دادر عزیز، نخرین در دست دختراتون تلفن ها را نتین. بگذار صاحب شوهر شود، شوهرش بعد که خرید همون شوهرش میداند، همون زنه خودش میخرش نمیخرش کاری او دیگر. لیکن در حالت هایی که تا مکتب تمام کردن شما یقین دانین که یک چیزی دادین که دختر خودتان به دست خودتان براحه میکنید. السلام علیکم داملای عزیز. شما در بیزنسی کویسنت گفته گذاشتین که حرام است، ولی در مابین مردم بسیار آوازه هست که حاجی میرزا خطا کرده است، بیزنس را حلال برآوردن. لیکن حاجی میرزا دویم باره در مابین مردم گفته نمیتواند که بیزنس را کار کنید. ما میخواهیم که پرتر فهمیم چی گپ است، چون که اکثریت آدمانی که در همین بیزنس کار میکنن نمازخوانها و طالب علما و حاجیان میباشد. برادر عزیز، حاجی میرزا چی چیزا را گفت؟ نه ترسید هم یک کوسنید میترسد. که ما برای انسانی با عقل همونجا با گفتم یک نکته بس است اگر شعور است، ورنه چو چراغ پیش کور است. برای آدمی با فهم همون یک نکتهش بس بود. ما گفتیم برادر عزیز، همین کوسنید، همین تجارت، هم از جمله عالم های زاهدان، هم از جمله عالمان شارقه حجتاش آمدن حکم حرام دادن و شرط گذاشتن که گفتن که از همه آن چیزی که حرام کننده این تجارت است، اینجا تجارتی با شرط است، شرطی، یعنی تجارت با شرط که شد تجارت حرام میگردد. تجارت در شرط نیست. مثل که اگر یک همه آدمی که در همون کویسنت میدراید خودشان میدانند تا دو آدم دیگر شرط همی ای تا نیاری دو آدم دیگر تجارت و چی است دوام نداره. برای همین شرط همین تجارت حرام کردگی است. ما گفته بودیم آخر بغیر آن که تو را مثال گویم که یعنی مفتخور میکند، تنبلت میکند، ناکارت میکند، درآمدهای گویم که بسیار با طریق آسان به دست میآید، خب بازم این انامین شرطش همین تجارت حرام کردگی است. از همه با بدبختیش در همه من گفته بودم که این صاحب تاجرها یگانتش عبدالله و عبدالعزیز نام ندارند. این پولها عاقبت رفته و رفته با همون یهودی ها را به قوت کردن از تمام دیگر. هم یک بار میگه ما 10 بار بیایم دیگر اطرافی همین. من تنها نه برادر عزیز، همین مسئله را ایشان محمود جان، این اولی صدای مرا میشنود، ایشان محمود جان هم حرام، داملا عبدالرحیم خزاقان هم حرام میگد. او کی گوید برای شما کدام عالم ده؟ کدام عالمی را پرسین حرامش میگه دادر. من نه، تنها نه. السلام علیکم اکای داملا. شما در باره ریش و چی طور نگاه بینی وی دایر به تگ و تاری وی را زدن کمی روشنی می انداختید خوب می شود. سوال دیگر، من دایر به اسلام بسیار حسن توجه زیاد دارم و خب قریب همه قاعده های اسلامی را رعایت می کنم. هر یکی برآمد شما را با شوق و ذوق گوش می کنم. شما را دوست می دارم. شما در حق من دعای خیر می کردید. همین قدر حرکت می کنم که سخنهای قبیح نگویم، نمی شود. چیکار کنم؟ با احترام صمیمی یک فرد در نزد شما بوده. خدا نگه داره کن. این به وابسته به همون توفیق و ایمان و گویم که همون محبتی که اعلان کردی در همین کاغذ وابستگی به همون داره. اگر تو جدی اگر محبت به سوی خدا و رسول داشته باشه، هیچ وقت از زبان تو سخن قبیح نمی براید. اگر جدی باشد. لیکن اگر جدی نباشد بعد انا همین میشه که شما باز سخنهای قبیح را گفتن میگیرند. دارید برای همین شما خواهید که اگر اینها از شما دور شوند، چقدر شما باز جدیت، چقدر دعا به سوی خدا. در مسئله ریش، مثلا در مسئله هایی که آمده است، چگونه که همین ریش هایی که میبینیم برادر عزیز، بالاهای او کمی زدگی، خب زیری او کمی زدگی، خب اینها یگان ضرر زیانی ندارند.
فقط در ریش یکی از قاعده‌های اساسیش همون یک مشت بودنش است. همون یک مشتی که می شود و در دست می آید، انعموش بعد موافق چی می شود؟ موافق سنت می شود. چگونه که حضرت عمر رضی الله عنه میگه در کتابها این عمل انجام دادن که مشتشان داشتن و چه مقداری در مشت آمد باقیش بعد قیچی زدن. از همون گویم که حجت و دلیل میارن که وقتی که حضرت عمر که از یک مشت باقیش که پایانش که قیچی زد، پس همه یک مشتش مهم و ضرور بوده است. ولی پیغمبر خدا هم علیکم بسنتی و سنت الخلفاء راشدین هم آمده است. ما هم پایبند سنت پیغمبریم، هم پایبند سنت های حضرت عمر و ابوبکر و عمر و گویم که عثمان و علی هستیم. و این خاطر اینش مهمتر و اینش برادر عزیز ضرورتر است برای کسانی که البته شرایط هاشون هست. این آدم ما مراجعت داریم. خب بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم برادر اسلامی حاجی میرزا. امروزها با باوری تام گفته میتوانم که با هدایت و امر معروف های شما خیلی آدمان با راه راست رفتند. من زنی هستم که صاحب 5 فرزند، همه وقت با کم و بیش زندگی قناعت میکنم. در طول 16 سال زندگیم چه عذابهایی نکشیدم. به خاطر فرزندان به همه‌اش طاقت کردم. 3 نفر جوره های شوهرم که نان و نمک خوری خانه ما بودند، امروز زندگی ما را ویران کردند. 2 نفرش یک فاحشه ای را که پیش خدمت یعنی افیتسنک شده کار میکرد خواستگاری کرده و یک تای دیگرش نکاح کرده به شوهرم دادند. در حالی که من با 5 فرزندی که 2 تایش دختران کلان و بالغ است 16 ساله در یک خانگی زندگی داریم، اگرچه حولی هست. و فکرم که این نه به شریعت راست میاد و نه به قانون. وقتی که از این آگاه شدم و شوهرم گفتم که یا من یا همان فاحشه، و با طریق تلفن در شاهدی 3 کس او را 70 طلاق کرد. 2 روز پس نزد همان ملایی که او را نکاح کرده بود رفت. این ملا که مخصومش میگویند روایت داده است که روا هست، رفته زندگی کن. کسی پرسد بگوی که تلفن را کشتم و بعد طلاق کردم. بابای ملا ربی روایتاشه. خب او 70 طلاق گفتگیش اگه گویا دلیل نمیشه، اگه تلفن را کشته است تمام دیگه، اما او زبانش گویا که حجت نیست. خب روا است، رفته زندگی کن. کسی پرسد بگو که تلفن را کشتم و بعد طلاق کردم. بگذار همین خیل باشد. این مادرم آورد دستش. بگذار همین خیل هم باشد. پس 3 شاهد چی؟ الله چی؟ آیا پروردگار نشونید؟ مگر این خیل هم می شود؟ شوهرم میگوید که زندگی من حلال است، در صورتی که همان فاحشه با تلفن شوهرم را حقارت‌های قبیح و گوش‌ناشنیده میداد. وقتی که نزد پدر و مادرش رفتم که پسرتون را نصیحت کنید از راه بد گردد، گفتن که ما کار نداریم اینجا، وق نکن برآمده رو. پدر و مادری که چنین میگویند البته از زن و 5 فرزند سالمش فاحشه کوچگی بالا می‌ایستد. شوهرم با وجود نماز نخواندنش عرق نوشیدن نزد همان فاحشه زن حلالی خود را غیبت میکند. از روی شنیدم در نکاح پیش از قبول کردن به مرد میگویند که زنت را غیبت نکن. در اسلام میگویند که شوهر را غیبت کردن گناه است، الها غیبتش نیو صفت شود. اگر به نوشتن چنین سخنان گناهگار شده باشم نزد پروردگار توبه و مغفرت میکنم. دیگر راه نداشتم، تا حد امکان برای بخت و فرزندانم مبارزه بردم، ولی یک خودم تنها به جای نرسیدم. اگر با 5 فرزند جدا شوم مردم چی میگویند؟ برادر قیامتی، اینک در 2 راهی زندگی حیرانم که با کدام راه روم. التماس با مصلحت شما نیاز دارم. در آخر عذر بسیار که وقتی پر قیمت شما را گرفتم. اکنون یک چیزی هست، این مادر عزیز خیلی آدمی از روی گفتارش خیلی آدمی عاقله هست، خیلی آدمی با فهمن، مشکلات های زندگی دارن که من چند جمعه شد 2-3 جمعه شد همین مکتوب هایی که ولی پیش من هست همش مشکلات های زندگی هستن. این چونین اینم که چگونه که ما و شما گوش کردیم. اکنون خواهر عزیز یا مادر عزیز باشی، فراموش نکن که وقتی که شوهر تو نماز نخواند،
وقتی که شوهر تو از جمله عرق نوش ها باشد، وقتی که شوهر تو از خدا نترسد، دیگر برای او زندگی یگان نقش نمی بازد، برای او تو نقش نمی بازی، فرزندها نقش نمی بازند. بله، برای که وی از خدا نمی ترسد، وی عرق می نوشد، وی نمازش نمی خواند. پس البته به البته خواهر عزیز، مثل قرآنی که در یک خانه خوانده نمی شود غریب است، تو نیز در دست این مرد غریبی. تو خداوند هم تا یک غریب در دست همین مرد تقدیر کرده است، نصیبت کرده است. مادر عزیز، من یگان چی باور کن در راست این گفتن نمی توانم، زیرا که اگر از جمله نمازخانه ها میشد، از جمله کسانی میشد که برای او پند و نصیحت یک تأثیر میبخشید، من یک نصیحتی میکردم. فقط خواهر عزیز، به تقدیر تن دادن در کار، در دو راهی زندگی شما باید چگونه قرار دارین، یا این طرف یا آن طرف، همین زندگی داشتنتون بهتر است. و همیشه دعا کنید شاید که خدا از این راهی خیلی خراب و نادرست این شوهری تو را پس گرداند. گفتی خواجه حافظ، هر آن کس که در این حلقه نیست زنده به عشق، با او نمرده به فتوای من نماز کنید. آن آدمی که در این حلقه نیست، او زنده به عشق نیست. خواجه حافظ گفتن اگر چی نمردم که باشد، روید جنازه خوانید که وی هلاک شده است. این از جمله هلاک شدگان است. برای همین این خیل انسان نصیحتم گویم که هیچ معنی ندارد. چگونه ای که خواجه رحمت الله علیه شیخ مصلح الدین سعدی می گفت، آدمی را عقل باید در بدن، ورنه جان در کالبد دارد حمار. میفهمین معنی را؟ ببین، آدمی را عقل باید در بدن. همین آدم وقتی آدم می شود که عقل داشته باشد، وقتی عقل داشته باشد باید آدم می گویند. ورنه جان، ببینین، ورنه جان در کالبد دارد حمار. کالبد گفتن جسم میگن. و ایلا شیخ سعدی گفتن ببینین همین جانی که اگر آدم با جان خودش اگر با شرف شمارد، همون جان خرم دارد. ورنه جان در کالبد دارد حمار. همون حمار همون خر است، همون خرم جان دارد، لیکن انسان عقل دارد. آدم با عقل هیچ وقت پایبند شراب نمی شود، هیچ وقت از عبادت خدا دور نمی ایستد. انسانی با عقل. برای همین خواهر عزیز صبر کنین، خداوند همراه صابران است. دعا کن تا که خداوند از این راه بی عقلی و از این راه نادرست شوهری تو را پس گرداند. خدا خواهد ممکن که یک شوهری مشفق شود، شوهری خوب برای تو شود. ممکن، پروردگار در همه کار قادر است. مادر عزیز، تای چند سال بوده است تو تای همین زندگی بوده، مشکلات های زیاد کشیده ای. خدا خواهد انشاءالله تو این مشکلات نیست، همه این پاداش دارد و اجر دارد. تو پیشگاه خدا در ثواب کلان میگیری. برای این دعا کنید شاید که خدا هدایت کند، و اگر هدایت هم نکرد، زود از پروردگار با یگان طریق او را از تو جدا میکند. خب اینجا دم یک مکتوب دیگر را میخوانیم. السلام علیکم اکای حاجی مرزا، من یکی از زنهای گناهگار، التماس یک سوالی دارم، سوال اون رو پر جواب دهید. من 3 ماه پیش شوهر کردم. اپم به خانم آمد، خوشتامنم در خانه نبودند. از اولاد شوهرم هم کسی نبود. با آنها مهمانداری کردم. اپم مرا از راه بیراه کرد. از بس که من حامله دار بودم، شوهرم مرا به نهایت دوست می داشت. چون گوهرک چشم، من هم او را دوست می داشتم. شوهرم مرا
شوهرم را مجبور کردم که من دیگر در این خانه زندگی نمی کنم. مثلا اپاش آمدن گفتن که خیلی همین تا پرینسیپ بمان که ما دیگر در این خانه زندگی نمی کنیم. مقصد این خسرو خوشتامن و این اولاد اجداد و اینهایی که در این خانه هستند، من که قوت خدمت اینها را ندارم، من خانه جدا میخواهم. همین گفتن در پیش شوهر بگذار. شوهرش که آدم خوب بوده است، مثلا اینا از فرصت استفاده بردن، از سادگی همین جوان استفاده بردن و چیکار کردن؟ همین پرینسیپ در گردن همین جوان ماندن. خب و این زنم هم تا گفتن من با تو دیگر زندگی نمی کنم، در کجای نباشد اجاره می نشینم، لیکن در خانه پدرت نمیستم. این دلالت بود که از طرف اپای این زن و این زن بود. خب شوهرم راضی نشد. خوش به حالش، جوانی بغیرت بوده است، جوانی ساده نبوده است، جوانی که گویم که یک دقیقه در پیش پدر و مادر از 100 زن بالا میدونسته است. جوانی بغیرت، جوانی بناموس. خوش به حالش. خب شوهر راضی نشد، رفته کودکم را ابورت کردم. شوهرم گفت چرا از من ناپرسیده این کار رو میکنی؟ خب ناچار شد و گفت مرا چرا از نعمت خدا ناشکری کردی؟ فرزند را غلطانیدی. من او را گفتم اگر اجاره نگیری مرا طلاق بده. مثلا این گپ همین است، فقط یگان خانه در اجاره می نشیم. خب مرا زاره میکرد. نگوی این خیل گناهگار میشوی. یگان جوانی بده، همین جوانای در مسجد ما و شما وری بچه‌های که میان گریه میکنن که مقصد ما بسن همون زندگی میخواهیم. ای خدا ترسی ایده این نکن. خب این خیل نگوی گناهگار میشوی. گوش نکردم، فقط به او میگفتم مرا طلاق بده. شوهر از ناچاری مرا طلاق دادن. از بین هفته نگذشت آنچنان پشیمان شدم که دیگر حد و کنار ندارد. اکای حاجی میرزا اگر علاجش باشد برای من یگان روایت بیاو. بسیار خواهشی خوب. راستی بار این مکتوبه های هستن که وقتی میخواند انسان اکو این حیات همگان ما و شما هست. این در اکثری خاندان های ما و شما این مسئله گویم همین خیل عمل ها رخ میدهند. لیکن بدیلم در خانه گفتم خواهر عزیز مصلحت از اپد رفته بگیر. دیگر از ما میتونی مصلحت نگیری، پیش اپد میروی. همون اپایی که تو را بیراه کرده، همون اپایی که تو را در همین راه دلالت کرد، اکو نزد خانش برو. من به نام پروردگار این گویم که قسمی در پیش پروردگار کفارت دارد. خواهر عزیز این قدر گفتنی هم که اگر همین اپد تو را اگر از چند روز زیاد در خانش راه داد، من نام عوض میکنم به نام خدا. اگر تو رو گو که این من دلالت تو را اجرا کردم، این کار تا جای اومد که این مرد مرا طلاق داد، من دیگر جای ندارم، اکو در خانه تو میستم، کنی بین اپد با تو چی معامل میکنه. خواهر عزیز دیگر کسی تو را نمی بردارد، دیگر کسی دیگر غم تو را نمی خورد بجز انا همین شوهری که او را مجبور کردی تو از او طلاق گرفتی. بسیار جای خیلی جای تأسف است، خیلی جای تأسف است. هیچ وقت دادرای عزیز، مادرای عزیز، پدرای عزیز مجبور نسازین که برای شما دخترهای عزیز روین و پرینسیپ مانین و خانه های جدا کنن. هیچ وقت با پرینسیپ زندگی نکن. پرینسیپ قطعی زندگی کردن ناممکن است.
برعکس شما نصیحتتون این باشد دختری عزیز، خواهری عزیز، از همین روز اعتبارا تو در من دیگر در کار نیستی، رو مرده تا ببین و زندگی تا کردن بگیر. همین سخن باید از ما باشد. همون روزه که اگر شوهر ناراضی کردی، ناراحت کردی و خانه من آمدی، من از تو بیزار هستم، برای من این خیال دختر در کار نیست. انا این نصیحت باید از پدر و مادرها باشد. دختر اون حالت خدمت میکند. وقتی در بخک گوشش در آمدی و نصیحت کردن گرفتی، عاقبت تو زندگی رو تلخ میکنی. افسوس که زنها که نمیدانن حرمت شوهر چیست، نمیدانن که شوهر چی نعمت است، پس به این راه های نادرست میره. دوره رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بود، دوره رسول الله بود. زنها آن مقدار شوهرها را دوست می داشتند که تیار بودند که جان اونها را خدا قبض کند و به شوهرها یگان زیان و ضرر نیاید. اونقدر شوهر دوستدار بودند. مادر عزیز، خدا شما را شوهر دوستدار کند. خدا در ذهن شما محبت شوهر اولین درجه گذارد. باری میگوید یکی از مردها که بیابان کار میکردن، گرمی های سخت بود، بیگاه به خانه آمد. زن که زنی خدا ترس بود، زن که زنی به قدر شوهر میرسید، زنی مسلمان بود. همین برای زن از همه مهم که شوهر احترام کند، در وجود او ترس خدا را جای کن، تمام دیگر خدمت ببین. زنی خدا ترس که بود، میدانست حقوقهای شوهر که میدانست. دیگر شوهرش بیگاه آمد و لب و دهان همه خوش گفت. زنه گفت یک ظرف ده آبم بیار. ها زنه ببینین، غمخواری را ببینین. میگه در او رفت و در یک ظرف آب آورد، لیکن بالای ظرف پر از خس بود. خس میدانین، باقی مانده گندم، همون که میگیم یا خس میگیم، بالای آب پر از خس کرده است. شوهرش وقتی که گرفت، آدمی تشنه، آدمی لبها خوش، خواهشاتی در آب، آهسته آهسته می نوشید که تا که همون خسها در حلقش نرود. بعداً بود کرد آب و گفت. زنه گفت این چی کار بود تو کردی؟ آخر من آدمی تشنه، آخر این قدر حلق من قاق، این عمل تو کردی، من بسیار آهسته آهسته عاقبت تشنگیم شکست، لیکن دیرتر. گفت مرده گفت من از پیغمبر خدا شنیدم که اگر وقتی انسان بسیار تشنگی سخت او را غلبه کند، یک باره اگر آب نوشد، جگری او علتی می شود. من به این خاطر این خسها را گذاشتم که تو آهسته آهسته نوشی و در جگر تو یگان درد و غم پیدا نشود. خواهش ببینین، مراد ببینین، گمان ببینین که در وجود تو یکی جگر تو دردمند نشود، وجود تو در درد نماند. بله البته خسها که در بالای آب، این عقل ببینین، این فراست ببینین. حضرت شیخ سعدی می گفت هر کی را خانه آباد و همخوابه دوست، اگر برای کسی که خداوند این گونه زنی با توفیق دهد، این گونه زنی خوب نصیب گرداند، هر کی را خانه آباد و همخوابه دوست، خدا را به رحمت نظر سوی اوست. اگر کسی که این گونه زنی خدا ترس، این گونه زنی غمخوار شوهر دارد، پروردگار نظر رحمتش بر بالای اون جوان و بر اهل این خاندان است. امام احمد حنبل خواهر عزیز، من برای تو این حجت ها را میارم. امام احمد حنبل صاحب مذهب بودند، زنی بسیار بسیار خدا ترس داشتند. خدای مهربان دعا میکنیم که جمله زنهای خدا ترس از زیاد کند تا که این مردم ما سرسان و سرگردان نشوند. امام احمد حنبل میگوید، زنی و حکایه میکند که وقتی که خانه می آمد امام احمد حنبل که از تار سر تا گویم که کف پا از خدا می ترسید، وقتی می آمد میگه که من در چهره وی شادی را می دیدم، به سوی خدا شکر می کردم که شوهر من شاد است.
ببینید وقتی که خانه می در آمد، مقصد به چشماش نگاه میکردم، به چهرهش نگاه میکردم، از چهره او میفهمیدم که همین حالت شوهر من چگونه است، طبعش خیره است یا طبعش خیره نیست. وقتی که طبع او خیره نمیشد، به سوی خدا میگفتم هزارها شکر که شوهر من امروز طبعش خیره نیست. وقتی که اگر در چهره او غم میدیدم، پس میپرسیدم ای احمد، غمی در چهره برای چیست؟ اگر میگفت که کار دنیا ماندم کرد، کفاکه میگفتم. ببینید اگر میگفت که کار دنیا مرا مانده کرده است، من برای او میگفتم کفاکه، یعنی ای احمد همین قدرش بس است برای دنیا، دیگر محنت نکن، دیگر زحمت نکش. من راضی هستم که گرسنه مانم، لیکن از او یکی یک لقمه حرام میخورم، من راضی هستم. همین قدر در دنیا کار کردی بس است. لیکن وقتی اگر میگفت امام احمد حنبل برای من میگفت که زنک، این غمی که در چهره من میبینی غم آخرت است، زن امام احمد حنبل در این چی میگفت؟ زادک الله، دعا میکرد که خدایا اگر این غم تو غم آخرت باشد، خدایا غم آخرت احمد حنبل از زیاد بگردان. ببینید غم از آخرت باشد، دعا میکرد زنش خدا غم شبا زیاد کن، مثلا همون غمخواری به آخرت زیاد کن. زیرا که صاحب چهار کتاب میگفت غم دین خور که غم دین است، همه غمها فروتر از دین است. غم دنیا مخور که بیهوده است، هیچ کس در جهان آسوده است. بله مثال شما حضرت دعا میکردن که خدا اگر غمت غم آخرت باشد، خدا زیادش گرداند. مقصد در غم آخرت شوهر دعا میکرد، اگر از حساب دنیا مانده میشد میگو که شوهر بس است، کفاک بس است، دیگر پی دنیا را نگرد، پی دنیا را نگرد. زیرا که در قصه ها میارد که یک مرد بسیار آدمی با دولت بود و یک چشمش کور بود. میگن آدمی با دولت بود است، با ثروت بود است، یک چشم کور داشته است. قریب چند سال با زن خود زندگی داشتند. بناگاه یک روز این مرد اون ثروت و دولتی که داشت آهسته آهسته از دستش رفت و آدم نادار شدند. بعدن وقتی که به خانه آمدن دست خالی، هر روز با دست پر می آمدن. اکو زن ببینید دنیا پرستی مثل خواهر ما که فقط خانه جدا می خواهد. بعدن میگه زن نگاه کرد که دست شوهر که خالی است، در او به چهره مردک نگاه کرد و گفت مردک این چشم تو کور بود است کو؟ مردک میگوید گشت و گفت، زنه گفت بله یک چشم من کور است، وقتی نکاح کردیم موقعم چشم کور بود کو؟ گو راستی بار من این طی چند سالی که با تو زندگی داشتم، دستات که پر می آمد من به دستت نگاه میکردم، به چشم تو نگاه نمیکردم. امروز که دست تو خالی شده است من نظر کردم که تو کور بودی. مردک میگه گشت و گفتن که بله خدا یک چشمی مرا نه دو چشمی مرا کور کرد که مثل تو بر این زن دنیا پرست و زن از خدا به خبر برای خود انتخاب کردم. بله خواهر عزیز، حبیب خدا میگه خیر النساء من نظرت الیها سرت که. خواهر عزیز بهترین زن، پیغمبر خدا میگه همون زنی هست که شوهر در جمال او دیدن برابر تمام خستگیش دور شود. خواهر عزیزان او بجانب یک برادرت است، همسینفت است، یک آدم کوچک، آخی دهنت اگر 20 سانتی متر در کار باشه که آدم میکنی میخندی، او تو خنده را تبسم همشه بسوی شوهرت کن. آخی حق تبسم دیدن و مهربانی و شیرینی چشم تو را چشیدن حق شوهر است. حبیب خدا میگوید بهترین زن انا همون زنی است که مردک وقتی که در خانه در آمد زن چنان نظر کند، چنان مهربانانه توجه داشته باشد که مرد تمام خستگیش دور شود. و اذا امرها اطاعته. دویم چیزی که زن بهترین زنها میگرداند این بود است که وقتی شوهر امرش کرد اطاعت شوهر کند، اطاعت اپش نکند، اطاعت آچش نکند، اطاعت دیگر قدردانهاش نکند، اطاعت شوهر کند. از خط کشیدگی شوهر بیرون شود.
حبیب خدا میگوید بهترین زن همون زنی که مرد در چهره تماشا کردن در تمام خستگیش دور شود، دیگر این که امرش کند اجرا کند. و اذا غاب عنها حفظه، وقتی که اگر غایب باشد نباشد در حق نفس خودش و مال شوهر چی باشد محافظ باشد. این از خواهر عزیز بهترین زن. به این خاطر ما اکو یگان روایت نمیدانیم، ما برای طلاق مثال حل کردنش برای یگان کسازی چیز فتوا دادگی نیستیم، فقط شوهرتون صحبت کنین، اگر رازگی دهد برای زندگیتون میرین مرکز اسلامی، اونجا برای شما چی دلیل و چه حجتی که دهد. فقط من نصیحتم برای این بود که خواهر عزیز هیچ وقت دلالت کسی را برای خود اختیار نکن مگر چیزی که شوهر برای تو میگوید. خب السلام علیکم اکای داملا، 3 سوال دارم. شیر گاوی خود مرده یا گوسفند یا بوز حلال است؟ بله حلال است. اگر گاوی که خود مرده باشد مثال در پیستان شیر دارد یا گوسفند یا بوز حلال است نزد حضرت امام ابو حنیفه هم. بعضی روایت ها از امام ابو یوسف و امام محمد آمدن برای خب نجس بودن این شیر، لیکن در اصح روایت هم داملا محمدی هم در کتاب خودش حضرت بیان کردن که یعنی نزد مذهب شیر گاوی خود مرده هم حلال هست. خب دوم، در آب حرام اگر گوشت را پخته کنند این گوشت خوردن درست است؟ بله، اگر در آب حرام اگر گوشت پخته کنند اون گوشت خوردن درست نیست، مگر فقیه های ما و شما گفتن که حلال می شود وقتی که 3 بار، یک بار می جوشاند در آب تازه، خب آب میگیرد می پرتد با آب دوم، همین خیلی 3 بار پای همون گوشتی که در آب حرام جوشیده بود پیوسته در آب حلال 3 بار تکراری به تکرار می جوشاند، بعدا خوردنش برای شما درست می شود. سوم میگویند که رسول الله را گوشت زهرآلود دادند ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم چیزی نشد، این راست است؟ بله، این زینب بنت حارثه که بعد فتح خیبر بود، حبیب خدا از صحابه ها پرسیدند که حبیب خدا گوشت گوسفند کدام عضوش دوست می‌دارد؟ گفتند که بازوی او را دوست می‌دارد، دست او را دوست می‌دارد. این زینب میگوید خیلی گوشت مسموم کردن، زهرآلود کردن و در پیش پیغمبر خدا آورده گذاشتند. در پهلوی پیغمبر خدا اونجا در من یک صحابه دیگرم به نام بشر ابن برا ابن معرور گفتگی شخصا در پهلوی پیغمبر بود، میگوید وقتی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم همین گوشت میگد گرفت و در دهانش کمی جوید، کمی خواید، به ناگاه میگوید فرو نبرد و گوشت از دهان بیرون کرد و گفت این هذا العظم لا یخبرونی انه مسموم. گوشت بیرون کرد و گفت همین استخوان برای من با زبان حال آمد و گفت پیغمبر خدا از دهانت مرا بیرون کن که من زهرآلود هستم. این حق است، این در صحیح بخاری هم میگذارد دادر عزیز. این قصه این از باب معجزات پیغمبر خداست. میگوید حبیب خدا گفتند ای برادر عزیز همین استخوان شاهدی داده ایستاده است. بعدا میگوید وقتی زینب فریاد کردند بنت حارثه گفتند همین عمل تو کردی؟ گفت بله کردم. و چی خاطر؟ گفتن اگر فکر کردم که این محمد پادشاه باشد از بدی او در ایمنی میمانم، اگر پیغمبر باشد هر آینه آگاه می شود. پیغمبر خدا میگوید از گناهش گذشتن بخشیدنش، لیکن وقتی که این بیشتر که از همون گوشت که خورده بود هلاک شد در عوض او بعد این زن قتل کردن.
بله درست است دادر عزیز، این باب معجزات است. داملای شیرین سخن، این برادرش از ناحیه واسه بوده است. فیته های مگنیتفانی که در آنها سرودهای سرایندگان ثبت شده است، در نظر دارم اودیو مگنیتفان را، و همچنین فیته های ثبت شده کلام الله با تفسیرش، امر معروف، از جمله با صدای شما را می فروشم. کاری خوب میکنم یا بد؟ من برای همه شما برادرای عزیز تا امروز الحمدلله که از آیت قرآن بیرون نشدم، تا امروز از احادیث های صحیح پیغمبر خدا بیرون نشدم. باز میگویم خداوند در قرآن در سوره مؤمنون میگوید قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. خداوند چی میگوید؟ به تحقیق نجات یافت کدام مؤمن، کدام مسلمان نجات یافت؟ همان مسلمان هایی که در نمازشان خاشع هستند، در نمازشان ترسننده هستند، نماز از برای الله میخوانند، نماز آهسته میخوانند، نماز با رکوع و با سجده های ملایم میخوانند. اینها گفت نجات یافتگی هستند. زیرا من دیروز در یک معرکه بودم فرخار، اونجا ما را سوال کردند که همین نمازی که تیز خوانده میشود آیا در همین یگان وعید است، یگان خبری در قرآن آمده است؟ انا در زیر علمی تفسیر آیت قرآن مفسران میگویند که نماز باید که خاشعانه باشد، نماز باید که با ترس باشد، نماز باید آهسته باشد. زیرا من برای شما حدیث ابو سعید خدری را گفته بودم، خود صحبت وی است، این صحابه پیغمبر است. وقتی از یک نفر پرسید، نگاه کرد که بسیار نماز تیز میخواند، رکوعهای تیز دارد، سجده های تیز دارد. حضرت ناراحت شدن صحابه پیغمبر، زیرا وی نماز پیغمبر با چشم دیدگی بود. فریاد زد گفت کم تصلی هذه الصلات. برادر عزیز گفت این نمازی که الحال خواندی چند سال شد خوانده ای ساده ای؟ منذ 40 سنه. گفت ای ابو سعید 40 سال شد که این گونه نمازی تیز میخوانم. حضرت چی گفتند؟ مثل ما ترسیدن یا مثل ما رعایه کردن؟ نه، اونها رعایه نمی کردن، اونها نمی ترسیدن، اونها هم تا آشکارا می گفتن ای جوان ما صلیت منذ 40 سنه. گفتن قسم به الله، گفتن تو 40 سال نماز نخواندی. لو مت على غیر فطرت محمد صلی الله علیه و سلم، اگر تو با همین نمازت از دنیا میگذشتی حتی تی در دین محمدی نبودی. این سخن ابو سعید خدری است. در دوامش چی گفتند؟ خداوند باز کدام مؤمن ها نجات می‌یابد؟ والذین هم عن اللغو معرضون. آن مؤمن هایی که از شنیدن سخنهای لغو، سخنهای بیهوده پناه طلب کردند، اینها در نزد خدا نجات می‌یابند. اگر همان سراینده ای که سخنهای بی معنی دارد، شعرهای دارد که از تربیه بیرون است، اخلاق جوانها را ویران میکند، این گونه سرودها را گوش کردن ما و شما سبب نجات ما و شما نیست. زیرا که این السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنه مسئول. خداوند در قرآن میگوید یقین دانین چشمهاتان، گوشهاتان، دستهاتان، پایهای شما در روز قیامت از حیات شما نزد من اخبار میدهند. در کدام راه سر شدن اخبار میدهند. شما خودتون خلاصه شو برارید. دیروز ما در یک معرکه بودیم، بسیار یک صحبت عجیب شد و حتی یک برادر خیلی قیمتی ما عجایب یک سخنی گفتند در همون سرودهای بی معنیی که بعضی سراینده ها می سرایند تماشا کنین. گفتن همون معرکه در فقط زنک میماند و کودک، دیگر هیچ کس نمیماند. موی سفیدای عاقل هیچ کس نمیبینی، آدمای اهل خیرت در اون معرکه نمیبینی. شما میره مشاهده کردی خودتان. در مغازه‌ای که سودا میکنم، اینش از خاولین بوده است، چپته های بردناک و بی برد تشکیل کردند و میفروشم، یعنی سپرینت. این کاری من به قمار وابستگی دارد یا نه؟ اگر گناهکار شده باشم چیکار کنم؟ اعوذ بالله.
عزیز الله، این برادر عزیز الله نام داشته است. یعنی اسپرینت اینا را از روی نقطه نظر اسلام هر چیزی که برد و باخت داشته باشد وای به قمار آمیخته است، وای از حساب قمار حساب کرده می شود. یعنی به قمار البته به البته وابستگی دارد و خداوند در قرآن هم همه ما و شما را از خوردن عرق، از قماربازی، آیتی که من در باب عرق برای شما صحبت کرده بودم، از قماربازی، از عرق نوشی، از بت پرستی، از فالبینی که اینها را پروردگار در قرآن حرام گفت، پلید گفت و ما و شما را گفت اگر از اینها دوری جوید نجات میابید. این هم از همون جمله چی هست؟ جمله قمار هست. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. داملای محترم، کودک میده را 4-5 ساله را گفتن بسم الله را و سوره را یاد دهی اوبال است. میگویند که اوبال است چون که به عقل هست، یا پسر یا دختر. نه، بلکه امروز الحمدلله 5 ساله بچه حافظ قرآن است، 5 ساله دختر امروز حافظ قرآن است. اینا را هر کدام شما، پیغمبر خدا چی گفتن؟ اولین کلمه که به زبان کودک باید رانده شود این چی است؟ لا اله الا الله محمد رسول الله است. اینا باید امروز ما و شما بی نهایت دور شدیم. امروز لبی دسترخوان دمی نشینیم فقط ملاها را غیبت میکنیم. امروز لبی دسترخوان دمی نشینیم غیبت همسایه ها را میکنیم. یک توده فرزند داری، 9-10 فرزند. تصور کن که تو 9 تا بلا به سر خود آوردگی هستی اگر از عهده اینها نبرایی، اگر اینها را تو تربیه کرده نتوانی. اینها را نزد دسترخوان که نشستین، فرزندهای چی دخترتان باشد چی بچه هاتان باشد، نصیحتشان کنید. همین از رحمتی پدرم در آوان خوردیم از یاد کرده بودم. یعنی آن سوره های را که شما در خوردی از یاد میکنید وای در سر شما نقش میبندد، مثل نقشی در سنگ است، وای هیچگاه گم نمیشود. این سوره هایی که شما در سین و سال بلند الکی از یاد میکنید، این از یاد شما درو میرود. از این خاطر کودکان را در همون خوردی تعلیم دهید، به اسلام نزدیک کنید، با محمد صلی الله علیه و سلم شناس کنید. این ماه مولود است. در لب دسترخوان که نشستی بچم میدانی که همین ماه محمد تولد شدن صلی الله علیه و سلم است. محمد پدرش عبدالله نام داشت، مادرش آمینه نام داشت، فلان قزن داشت، 6 تا فرزند داشت، فرزنداش اینا بود. آمدن محمد صلی الله علیه و سلم به دنیا از این وظیفه ها عبارت بود. گفته اینا را به فرزندان تعلیم دهید. این اوبال نیست. ولی بعضی برادرها میگویند که اگر فرزند خرد در پهلوی تو آمدن نماز خواند در خانه، اینم گناه هست گفتگی. اینم گناه نیست. برای چی پیغمبر خدا گفتن نمازهای سنت در خانه خوانید؟ برای چی گفتن نافله هاتون در خانه ها خوانید؟ یک حکمت همین است که کودک تو وقتی 2 ساله است، 3 ساله است، 4 ساله است، همون خم و راست شوی تو را وقتی که میبیند آمده در پهلوی تو چیکار میکند؟ و هم عادت میکند و هم خم راست میشود. از پدرش شاید که پرسد، شاید خدا در ذهن همون کودک در آورد و از پدرش پرسد پدر چرا تو خم میشوی؟ چرا تو سجده میکنی؟ پدر چی میگوید؟ آخی الله وجود دارد، ما بنده خدا هستیم، ما باید خدا را عبادت کنیم. به فرزندی من تو هم فردا کلان که شدی همچنان خدا را عبادت کن. این وظیفه های هر یک پدر و مادر است. السلام علیکم واعظی راه خدا محترم حاجی میرزا، از شما یک سوال دارم، التماس حقیقتش را به ما فهمانید. سوال چنین است: ملا امام مسجد محله ما چنان فتوا داده است که اگر مرد با دختر عاشق شود، اگر رازگی این هر دو و والدینشان باشد، با شاهد 2 شخص به نکاح می توانند که خانه‌داری کنند. جوابش را انتظاریم. در آخر در حق ما جوانان دعا کنید که خداوند ما را به راه راست هدایت کند. برای ما خلق نادان و ساده تو کردی بازار علم را کشاده، بکردی ما را امروز مست و مدهوش در راه عشق الله همچون باده. خدا نگهبانتان باد. یعنی این
برادر عزیز، هر یک ملایی که برای شما چی فتوایی که میدهد، امروز الحمدلله پیشرفت علم بینین، از ملاهاتان پرسین از کجا تو همین صحبت کردی، همین فتوایی که بر من دادی دلیل دارد یا ندارد؟ دارد دلیل. از بابا شنیدی؟ من بابای تو را قبول ندارم. ای محمد شنیدی؟ فتوات از خودت، فتوات از امون محمد. امروز الحمدلله قرآن است، امروز احادیث های پیغمبر است، امروز داملاهای زنده هست. از اونها میپرسم، حقیقتش میپرسم. از این خاطر هر یک مسئله که برای شما میبراید، شما خودتان امروز عالم ها را میشناسین. کی از عالم؟ آنها را مراجعت کنید. از این خاطر رازگی پدر و مادرم شرط است. اگرچند که خدا رحمت کنه حضرت امام ابو حنیفه را در نبودن پدر و مادرم نکاح را صحیح گفتند، لیکن بعضی از شاگردهای او با باطل بودن این نکاح هم فتوا دادگی هستند. از این خاطر حضور پدر و مادر این فیض نکاح را نشان میدهد. حضور خیش و تبارش این با برکات بودن نکاح را نشان میدهد. وقتی پدر و مادر دست میبردارد و برای بخت سفید دخترش دعا میکند، میدانید این چند قیمت دارد. از این خاطر پدر و مادر راضی باشند، دختر و این جوان هر دو راضی باشند، باز دو شاهدی دیگر وجود داشته باشد، این حالت در داملا در همونجا حضور دارد و اینجا چیکار میکند؟ پیشنهاد میکند به این دختر برای تسلیم کردن نفسش و به این جوان پیشنهاد میکند برای قبول کردن این نفس تسلیم کرده این دختر. این حالت در چی میشود؟ نکاح آنها صحیح میشود. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، من یعقوب ساکن دهه لواوی ناحیه کولاب در شهر دوشنبه در بازار کاروان و تجارت مشغول هستم. از شما خواهش دارم که یک دادرم در زاهدان ایران تحصیل میکند، طالب علم هستند و مادر دارم که مریض هستند. التماس در حق آنها و اهل عائله ما دعای خیر کنید. خداوند شما را نگهبان باشد. خدای مهربان این مادر که این برادر دیروز یک صدقه هم آوردگی بودند، خدای مهربان این مادر شفای کامل و شفای عاجل نصیب بگرداند و این جوانی که تحصیل علم دارد، خدا علم لدون، ذهن ذکی، علم نافع، علمی که برای فایده اسلام باشد، خدا نصیبش بگرداند. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم داملا حاجی میرزا، خدا را هزارها حمد و ستایش میکنم که از چندین کارهای ناروا باز ایستاده ام. اول و آخر فضل خداست، بعداً صحبتهای شیرین و دلچسب شماست. من تاجرم در سلطان کبیر، با 2 سوال مراجعت کردنیم و با شما اخلاص زیاد دارم. اگر تمام عالمهای تاجیکستان فتوا دهند، من از آنچه شما میگوید او را قبول دارم، از حساب اخلاصی به شمارم. داملای عزیز، در باب فضیلت طهارت چیزی میگفتی؟ البته در باب فضیلت طهارت خیلی حدیث های زیاد از پیغمبر خدا وارد شده است. در یک حدیث پیغمبر خدا میگوید من توضأ فاحسن الوضوء خرج خطایاه من جسده حتی من تحت اظفاره. هر وقتایی که امتان من طهارت میکنند، از تمام جسد او آن خطاهایی که کردن همش میریزند، مثل آبی که ریخته میشود، حتی که از زیر ناخنهاشان همان خطاهایی که کردن همش میریزند. اینم از طهارت است. ان امتی یدعون، خدا گفت در روز قیامت امتان من خوانده میشوند. وقتی امتان من دعوت کرده میشوند، آنها غرن محجلین،
آن موضع هایی که طهارت کردن آنها جلا میدهند، آنها روشنی میکنند. مثل طلا چگونه که روشنی میدهد، چشم انسان خیره میکند، انا همین بندهای دست ما و شما، چهره های ما و شما، پیشانی و پای های ما و شما روشنی میکرده است. پیغمبر خدا میشناخت است که همین از امتی من است، من آثار الوضوء. پیغمبر خدا گفت این جلا، این روشنی از کجا پیدا شد؟ این از تأثیر همون آب طهارت است. از این خاطر پیوسته با طهارت بودن، بعضی عزیزان ما و شما گفتن این نشانه کلمه شهادت گفتن است. یعنی اگر ما و شما با طهارت باشیم، مبادا که یکی ناگهان اجل به سر ما و شما آمد، در نزد خدا ما و شما در نفرهای نویسانده می شویم که همچنان کلمه شهادتش گفتگی هست. این درجاتی هست که برای آدمانی که صاحب طهارت هستند. حتی یک حدیثی هست، در صحیح بودنش خدا داناست، زیرا که من روایت چه نیافتم، میگوید من نام علی الوضوء کان صلاته، هر وقتایی که اگر یک انسان با طهارت خواب کرد، میگوید نفسه تسبیح، نفسش تسبیح است، فراشه مسجد، همون جایگاه خوابه که 5 ساعت و 6 ساعت و 10 ساعت خواب میکند، در نزد خداوند نویسانده میشود که همین بنده در مسجد نشسته است. فراشه مسجد، نومه الصلات. چند ساعتی که خواب میکنی، ممکن 7 ساعت خواب کنی، در نزد خدا نویسانده میشود که همین انسان 7 ساعت به سوی پروردگار نماز خواند. کسی که اگر با طهارت خواب میکند. خوش به حال همون برادرایی که پیوسته با طهارت هستند. این طهارت کردن خاصه نماز نیست، شما دائم میتوانید که با طهارت باشید. هر شب پیش از خواب کردنتان حتمی طهارت کنید، خواب کنید. حتی همین فضل طهارت شما را از آسیب جن هم خدا نگاه می‌دارد. از هر از ضررهایی که به سر شما می آمدگی باشد، همین فضیلت طهارت شما را چیکار میکند؟ نگاه می‌دارد. دوم سوال کردن داملای عزیز، من از شما شنیدم که اگر بالای کرپچه نماز خوانید درست است، ولی از بعضی ملاها شنیدم که باز میگن نادرست است. در تحیر ماندم. من گفتم، پیش گفتم، هر یک دامه که یک فتوا را که داد حجت چه پرسین، گویم برای چی بالای کرپچه نادرست است نماز خواندن؟ چرا؟ سببش در چیست؟ سوال داشته است. برای همین مادام من برای شما میگویم بالای کرپچه درست است، نماز تا نخوانین، فقط همین جایی که سجده میکنین سخت باشد، انا همینش خوبتر و بهتر است. و بالای کرپچه هر چی ملایم هم که باشد خواندن گیرین، نماز شما را خدا قبول میکند. مخورسایی فریب فضل عمامه زاهی، خدا رحمت کند محمد صاحب ایرانی را که یک کلیاتش در نزد من است. او چی میگوید؟ وایم بیچاره از دسته همین بعضی ملاهای سلا کلان چیکار کردم؟ خیلی مانده شدن، دیدن که فقط سله دارد کله ندارد. و چی گفتن؟ گفتن مخور صاحب فریب فضل زاهید، همون فضل همون سله کته بدنی او دا گفتن فریب نخور که در گنبد زی به مغزی صدا بسیار میپیچد. همون گنبد نگاه که گفت هیچی مغز نداره، ها بگو 10 بار ها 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 از داخلش آواز آمدن میگیرد. اون کله اونها گفت مثل همون گنبد است. گفت از خدا ترسیدن در کار. من افتا بغیر علم کان اسم علی من افتا. پیغمبر خدا میگه کسی به علم فتوا میدهد ضرر فتوا در گردنش است. اینقدر خودت گناهگار هستی، اینقدر سهو داری، باز اینقدر گناه مردم گردن خود بار کردن چه حاجت است؟ السلام علیکم بابای حاجی، ما یک گروه از شهر دوشنبه از دهه موینکه مخلص شما، از شما خواهش داریم به مسجد ما تشریف آورید و در آخر در حق ما دعای خیر کنید. خدای مهربان دهه شما را پر فیض و پر برکات کند و
باز اخلاص شما را نسبت اسلام و نسبت قرآن زیادتر بگرداند و خداوند شما را از همه آسیب های دنیوی اخروی نجات دهد. آمین یا رب العالمین. من ندانم ما این کش در جایی که مسجد شما روان برای همین که خیلی خداوند نصیب کرده باشد و اگر یافتیم و یکی شرایط هامان کشید انشاءالله خیلی زنده و سلامت باشه میاییم. آیا درست است که السلام علیکم داملای شیرین سخن حاجی میرزا، آیا درست است که زن در خانه تنها باشد و مهمانی که به خانه آید و زن اقلا برای جواب دادن مهمانان در را نگشاید و از پس در جواب گرداند و از هدیه های آورده مهمان را نگیرد؟ یعنی وقتی که اگر مهمان خانه کدام از ما و شما می آید، اگر مرد در اون خانه، گفته بودم که برادرای عزیز در خانه که مرد نیست، و این حدیث پیغمبر خدا بود که وقتی تو تنها اون خانه می روی با این زنی خاندار، سیوم شما شیطان می شود. از این خاطر بهترین صورت همین است که شما در این خیل خانه ها ندرایید، زیرا اگر هرچی شما حلال پاکیزه هم که باشین، امروز دشمن های وجود دارد که شما را تهمت کنند، شما را در هر گونه تهمت ها پایبندتان کنند. از این خاطر همین زن خانه‌دار می تواند که گوید که مرده که من وجود ندارد، یا مرده که من بازار رفته است، یا مرده که من مثال فلان جا رفته است. اگر هدیه هاشه که باقی مان میلش گیرد، هدیه هاشه، هدیه های باقی ندارد. فقط از او، از سلام کردن با او، از قبول کردن او، این زن حقوق ندارد. ولی بعضی ما و شما خیلی فکر میکنیم که اکنون بسیار کاری خوب میکنیم، بعد زنهامان چی میگد؟ خیلی مردک نیست خانش هست کو آخی، بیا نیست مردک، بیا خانش هست. اینا را ما و شما باید که قبول نداشته باشیم، علل خصوص در همین جمعیت حاضره. اگر چنده که در این باب من با فتواهای دیگر هم داده میتوانم از حدیث های پیغمبر، لیکن این زمانه در فتوا داده نمیتونیم، زیرا اکثریت مردم افلاس شدگی هستند، اکثریت مردم خطرناک شدگی هستند. حالا که این برنامه های تلویزیونی پورنوگرافی را نگاه کردگی هستند، امروز چشم های اینها باور کنید همه ویران شدگی هست. خانت مهمانی میاریش با همراهی خود هم باشد، میترسی از بعضیش که یا زن ما تماشا میکنه یا دختر ما تماشا میکنه. بسیار خطرناک است امروز. السلام علیکم داملای شیرین سخن حاجی میرزا، از شما احترام خواهش می نمایم که با این سوال من جواب دهید. من چندین بارها پدرم را غیبت کردم. امروز که پشیمان شدم میخواهم به درگاه خداوند توبه کنم، ولی از پدرم بخشش پرسیدن نمیتوانم. میترسم که خشم و غضب و نفرت پدرم نسبت به من زیاد گردد. آیا توبه کرده و به درگاه خدا از این اعمال زشت کافی هست؟ کافی هست. اگر امروز تر خداوند این عقل فراست داده باشد که این پدر توست و این غیبت کردن تو برای تو حرام است، نادرست است، امروز هم که خدا تر بیدار کرده باشد، خوش به حالت. همین روز هم به سوی خداوند توبه کن، خداوند توبه تو را میبخشد. پیش پدرت غیبت هاتم خبر ندی، فقط به سوی خدا توبه صادقانه کن و از این روز اعتبارا همون خدمت پدر تکن و دعاشا بگیر. انشاءالله خداوند تو را همه گناهات عفو میکند. بر آباءکم تبرکم ابناءکم. حبیب خدا میگوید اگر خواهین ای جوانهایی که امروز صاحب فرزند هستین، اگر خواهین که فرزندهاتان فردا برای شما خدمتگار شوند، امروز پدر و مادر در خدمت کن، فردا تو این نیکی را از فرزندهات میبینی. دوم، فاسق کی را میگویند؟ با احترام یکی از مخلصان شما از شهر دوشنبه. فاسق یک آدم بد اخلاق، یک آدم بد کردار، یک آدمی که بسیار نادرست رفتارها میکند، زبانی درشت دارد، این فاسق میگویند. السلام علیکم داملای شیرین سخن حاجی میرزا. داملای محترم، من 4.5 سال پیش در زندگی من واقعی روی داد. با من بسیار فشارها دادند. من در این فشار دیگر ندانستم چی گفتنم.
ندانستم. من یکی از دهانم کلمه 3 طلاق برآمد. یک بچه شاگرد داملا واحد از قمسنگیر وی مسئله چی، ما در یک خانه مهمان شدیم، شاگرد همان داملا واحد در همان خانه درباره 3 طلاقه گپ زده گفت اگر که به ما استادمان گفت که اگر در قاضیات اجازت دهند نکاح درست می شود. داملا حاجی میرزا همین راست است یا نه؟ به ما درستش را فهمانید. من 5-6 ماه پیش رفته در همان مدرسه از حال خودم نقل کردم. در آنجا ما را اجازت دادند. من نکاح کردم اما من هیچ وقت خودم را نقض حس نمی کنم. پیش زنم نمی روم. نمیدانم چی کار کنم. داملا به من نقض فهمانید. این خطا نویسنده است. اینا را من درست کردم. یه حرفایی را خوانده نمیشود. این برادر شما در علم دنیا خیلی ذوق داشته باشیم. علم دنیا را از خود کنیم. نویساندن خوب یاد گیریم، خواندن خوب یاد گیریم. همه فنها دا باید ما تیار باشیم. علم دنیا هم علم چی است؟ علم خدا هست. مادامی که مفتیات که فتوا داده باشد اونا دستخط می نویسند، مهر می زنند، در اساس همون واقعه تو کرده، صحبت تو کرده، در همون اساس اونها فتوا می دهند. اگر فتوای به نکاح کردن داده باشد تو می توانی نکاح کردن گیری و از دلت همه شک و شبهه را دور کن و زندگی تا خوب گذراندن بگیر. زیرا این انسانی که تو را فتوا داده است در همون فتوای دادگیش وای گناهگار است. زندگی تو برای تو حلال می گردد. داملای محترم، اگر علاجش باشد با سوال ما جواب گردانید. در وقت خدمت عسکری نمازهای وقتی را قضا کردم، با همین روشنی می انداختید. یعنی در حالت عسکری کدام شما اگر نماز قضا کرده باشید می توانید که همون نمازهای قضاتون آمده همون 2 سالی که اگر باشد همون 2 سال نماز قضا گفته نیت کرده همون 2 رکعت فرض است، 4 رکعت فرض است، چگونه ای که الحال میخونیم هم تا خوانده رفتن گیریم. بین نماز عصر و شام نانشته کردن ممکن است یا نه؟ ممکن است. اگر نماز عصر تا خواندگی باشد بین عصر و شام طعام میخوریم، آب میخوریم، همه این جایز است. این سخنهایی که اگر ما و شما بین عصر و شام اگر طعام نخوری و اگر شراب یکی مابادا یگان شاکید میارن ننوش که مثال فرزندی تو را از آب دروغ هستند. اینا هیچ اصلی ندارن. خوردن بگیر شود. یک حالت شمین است که در پیش طعام است و وقتی نماز است اول طعام بخور بعد نماز بخوان میگن. بین نماز سنت و فرض هر خیله گپ گفتن ممکن است یا نه؟ این ترک سنت می شود. اگر شما نماز سنت که خواندین تا نماز فرض می توانین که با ذکر الله مشغول شوید، تسبیح گردانین، اینش بهتر، اینش به سنت قریب است. اگر مبادایی که یگان گپی بیهوده هم که گفتید این سنت شما را بیکاره نمی کند. زیرا صاحب فتوای خلاصه هم میگوید که من برای باطل بودن سنت کسی که از پسش گپ زدگی باشد فتوا نمیدهم، زیرا یگان دلیل ندارم. لیکن بهترش صاحب فتوای خلاصه هم میگوید این است که تا ادا کردن فرض بین سنت و فرض فقط تسبیح گوید، ذکر کنید، گپ های بیهوده در مشغول نشوید. جوابنامه برای مرده ضرور است یا نه؟ ضرور نیست. جوابنامه گفتگی چیز وجود ندارد. ولی در قبرها جوابنامه می نویساندن. امروزا شکر که همش گم شد، نابود شد. جوابنامه را کی میخواند؟ یک آدم جاهل شما بردین گراندین. مثلا من می نویسم به عربی لا اله الا الله محمد، در عمرش کلمه عربی را دیدگی نیست و از کجا را خوانده میتونه؟ اگر در همون داخل اگر شما قرآن اگر آویزان کنید این آدم گناهگار باشد و در نزد خدا جزا میگیرد. این جوابنامه شما هیچ کاری ندارد. جوابنامه ها نیست. اگر چی خدا رحمت کند صاحب صلات مسعودی سخن گفتگی از من خواندگی بدون، لیکن اینا دلیل ندارند. جوابنامه را انسان خودش جواب میگه. حتی اون منکر و نکیر که از او پرسان کرد خدای تو کیست، پیغمبری تو کیست، دینی تو چیست، او خودش جواب میگه. این کاغذ گرفته و خوانده نمیگیره. اصل ندارد. اینا بی نهایت باور کنین یک سخنهای پوچی به معنی هستند.
موافق شریعت ختم خوجه برای مرده اجازت است یا نه؟ موافق شریعت ختم خوجه است، ختم دیگرش است، این نه به آیت است نه به حدیث. مگر که ما و شما مثال امروزا ختم میکنیم، این ختم خوجه ش باز چند بار گفتم، باز میگم که همین خدا رحمتش کند، این محله ما و شما را، همه این محله ما را میدوند. بابای ملا شریف استاد ما بود که همه شما میشناسینش. همون حضرت داملای بخارایی بود، همون اجازت نمیداد که ختم خوجه کنین. میگو بهترینش همین است که یک قرآن خوان آورین، یک بچه‌ای که قرآن گذرانیدگی باشد، آورده یک سوره تبارک خواند، ثوابش به همون مرده بخشین. این بهترین صورتش است. برای همین باز گفتم که همون ببینید ختم خوجه میکنیم چند قد گناهگار میشین، در همون چقدر گناهگار میشین. من چند بار در ختمای خوجه در دیگر محله ها اشتراک کردم، این محله ما در ختم خوجه نیست. الحمدلله رفتیم اشتراک کردیم، همون سنگایی که میگردونن اخیر در همون را بوسه کده در دیده هاشون میمالن، گناهگار میشوی. فقط بوسه کردن سنگی که در خانه کعبه هست. حضرت عمر وقتی وی بوسه کرد چی گفت بسوی او قسم به خدا گفت، ای سنگ گفت من دیدم که محمد تو را بوسه کرد و الا من تو را بوسه نمی کردم، زیرا از تو هیچ فایده ای نیست، از تو هیچ منفعتی نیست، مگر که من محمد را دیدم صلی الله علیه و سلم را که تو را بوسه میکرد، از این خاطر پیرو پیغمبر شدم و تو را بوسه میدهم. از این خاطر اینا را بوسه کردن جایز نیست. دیده ها مانده میمالیم با همون سنگایی که گویم از میکروب خالی نیستن، هم بود کردیم دستمون در درون طبق میاندازیم. اگر در پیشمان طبق باشد، دسترخوان باشد، باور که تمام خیال ما به دسترخوان از پروای ختم هم نداریم. و همون ختمگرایی که میکنن، شما اینا برای تجربه، من تحقیر نمیکنم، که زمانا سوره علم نشر را گذرانن، کنی همون علم نشری که 79 بار باید علم نشر بخوان، باور که همون ملاش درست خواندن نمیتونه. یگان مسئله مثال تفریقی و یگان مسئله مثال فتنه انگیزه برداریم، خودتان برای یک امتحان پرسان کنید. السلام علیکم بابای حاجی میرزا، من از شما خواهش میکنم که شما با سوالهای من جوابی درست را دهید. یکم نماز بامداد کی قضا میشود؟ کی که افتا برآمد، افتا که کی که همین برآمدنش که شد الله که چی میشود؟ نماز بامداد قضا میشود. نماز بامداد تا برآمدن آفتاب درست میشود نمازش خوند نماز شد. در وقت نماز در 10 ساعت یا اینکه چله باشد نماز مکروه میشود. نه اگر چله نقرگی باشد یا ساعتهای مثل ساعتهای نمی ما و شما باشد باکی ندارد، لیکن اگر چله طلا باشد، ساعت طلا باشد، این حالت نماز تو مکروه می شود. بابای داملا حاجی میرزا، سوال آخران ایمان چنین است: همین نمازی که ما میخوانیم تیز خواندنش ثواب است یا اینکه آهسته خواندنش ثواب است؟ بسیار است یا نه؟ با احترام یکی از مخلصان شما انوشیروان، من برای نماز تیز خواندن در اول همین جمعه گفتم، همون الله که خودش بسنده هست، تیز و آهسته‌ش از روی همون آیت خطان خلاصش برارین. السلام علیکم داملا حاجی میرزا، با سوال من جواب دهید. من یک پسر 20 ساله هستم، نمازخوان و قرآن خوان هستم. من یک دختری مسلمان را نغز میبینم و دل دادم، التماس جوابش را گردانید، در حق ما دعا دهید. برای همه عاشقا همین عشق لیلی و مجنون درس است خودش، همون عشق لیلی و مجنون خانه خودش درس است. عاشقی خودش جایز نیست در اسلام، عاشقی از اسلام نیست. شما فقط می توانید کدام دختری را که دوست می دارین، شما می توانید که رفته از او مثال یک تماشا کنین، چهره او حکایه میکنه که من یک دختر در عاشق شدم، یعنی دوست داشتم، میگه برای من این قدر اجازت شد که فقط باید تو میتوانی که یک نظارت کنی، یک نگاه کنی. من از پسی درخت میرفتم، می ایستادم و راهگردی او را و چهره او را تماشا میکردم. صحابه پیغمبر این چنین میگویند. یک صحابه دیگر که ابو هریره روایت میکند، میگه پیش پیغمبر آمد، گفت من فلان دختر انصاری را میگیرم، یعنی از همون مردم مدینه را. پیغمبر خدا گفت رو با وی صحبت کن، زیرا که چشمهای دخترهای مدینه
یک چیزی دارد که به تو معقول می شود یا نمی شود. یعنی شاید در چشمهای همون دخترهای مدینه یگان خالی بوده است یا یگان کمبودی وجود داشته است. پیغمبر خدا این جوان گفتن اول دیده و بعد چیکار کن؟ به نکاح درآر. برای همین شما می توانید که رفته او را، یعنی در جای خلوت و در شب دعوت نی، می توانید مثال به خانه‌اش روین، در حضور همون پدر و مادرش چهرهش ببینین، خب با او مصلحت کنین. این در اسلام برای شما رخصت میدهد. لیکن با او عشق ورزی کنی و با او دست درازی کنی و با او مثال در شهر سیل و سیاحت کنید، این در اسلام برای شما رخصت نمیدهد. زیرا اون دختر تو میگیری نمیگیری و شرمنده میکنی. السلام علیکم بابای حاجی میرزا، به ما فهمانید که زن از آن قامت گفته نماز میخواند، پیشکی می نداریم. نه، زن نه نماز نه از آن دارد نه قامت دارد. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، ما میخواهیم که با همین سوال ما جواب گردانید. در خانه ما خاری بود که من او را کندم، مرا جنگ کردند. چی گفتنی دارید در این باب؟ بسیار خوب کردید. اگر تمام دنیا ملامت تان کند همون خارها را کنیم پرتویید. اگر پدر و مادر از شما ناراضی هم که شود، همون خارها و نلهایی که نزد دروازه هاتان گذاشتید، این هم یکی از خرافات است، این هم یکی از شرکیات است. اونا را کنده پرتویید. پرتافتیش هم نه پرتاش، توانی آتشش بزن با ثواب میگیری، بسیار خوب میشود. زیرا اینا از شرکیاتن، اینا از خرافاتن. اینا در باور نکنید هیچگاه. اینا از اسلام نیستند. السلام علیکم دام الله حاج. اینجا سوال داده است که کمتر متنش نادرست نویسانده است. مقصد معنیش این است که اگر در خانه های ما و شما اگر کفتر میگوییم پرنده، اگر خانه سازد پس میگویند این خاصیت بد دارد. آیا همین صحیح است یا نه؟ نه، بلکه صحیح نیست، پرنده است. هر پرنده ای که اگر در خاندان ما و شما لانه می سازد، بچه می کند، تخم می گذارد، این یگان خاصیتی بد ندارد. هر چی که هست برادرای عزیز، خاصیتی بد و خاصیتی نیک، اینا از جانب خدا هستند و هیچ پرنده وابستگی ندارند. حتی مردم ما از خوردن گوشت کفترم خواهان نیستند و بسیار این بد می شمارن، حالان که وی هم حلال کرده خدا هست. شما می توانید که گوشت کفتر را با طریق اولا خوردن گیرین، یگان ضرر زیانی نداره. وی پرنده است. چگونه ای که کوگ حلال است، چگونه ای که گنجشک حلال است، خب چگونه ای که قمری حلال است، در برابر کفتر هم از جمله همین پرنده ها هست. برای همین هیچ باکی ندارد. شما می توانید هم تناول کنید، هم در خاندان شما اگر لانه هم که گذارن، یگان خاصیتی بد ندارد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سوال از ناحیه دنقره. بابای حاجی میرزا، به قامت نماز فرضی را سهوا خواندن ممکن است؟ بله ممکن است. اگر آدمی در شهر زندگی دارد، به اذان و به قامت نماز هم که خواند، نمازش درست می شود. این شما می توانید که در شرح الوقایه در کتاب صلات دریافت کنید. سیگارت حلال است، چون که ما برادر را میگوییم حرام میگوییم و میگوید دلیل ندارید. دلیل چرا ندارید؟ سیگارت حرام است، ناس حرام است. دلیل صدها دلیل وجود دارد. بایلش داداری تو دلیل نیفته از من صدها دلیل برای تو میوبم. الله در قرآن نگفته است که وینا حرام است. در قرآن نگفته است کنیک حرام است. در قرآن نگفته است گیرین حرام است، ککین حرام است. نگفته است. این گونه نامه ها در قرآن وجود ندارد. بلکه الله در قرآن میگوید انما الخمر، ببین خمر حرام،
4 حرف خمر، در زیر کلمه خمر چی داخل می شود؟ ما خامر العقل، هر چیزی که با عقل مبارزه می برد همش خمر است. چی گیرین باشد، چی ککین باشد، چی نوشاکیش باشد، چی دودیش باشد، هر چی که باشد عقل زائل می کند، عقل دور می کند، آدم از عقل بیگانه می کند، در کلمه خمر داخل می شود. پس در قرآن لازم نبود که سیگارت ناس ذکر شود، بس که آن چیزی که به نفس تو ضرر دارد و آن چیزی که به رفتن پولی تو ضرر دارد و حرام است. حبیب خدا کفا بالمرء اثما ان یضیع من یقود میگوید از روی گناه برای شما ای بندگان خدا آنقدر بس است که اگر 1 سامانی تو در خریدن سیگارت یا ناس صرف شود، 1 سامانی، این حق فرزندای توست. خدا در قرآن میگوید که شما بر نفسهای خود ضرر نیارید، با دست خود نفسهای خود قتل نکنید. ما با دست خود ما قتل نمیکنیم. آیا در همون خطیه که همون سیگارت چی نویسانده شده است؟ خطرناک است برای حیات شما. همون بس نیست برای ما، همین بس است. برای حیات خطرناک است. دلیلش برای تو برای آدم همون کلمه روسیه که در قطعه خودی سیگارت نویسانده شده است، همون دلیل است خودش. برای همین برادر عزیز گرامی این حرام است. اگر کسی که میکشد در حرام کرده خدا چنگ زده است. اگر طهارت داشته باشد طهارتش میشکند، بازم این پیشگاه خدا در مسئول و گناهگار است. دلیل حبیب خدا سیر حرام است؟ نه حرام نیست. چیسناک میگیم ما شما حلال است. پیاز حرام است؟ نه حرام نیست، حلال است. لیکن حبیب خدا میگه کسی چیسناک میخورد، کسی پیاز میخورد، فلا یصلین معنا، ببین همراه ما نماز نخواند، در مسجد ما داخل نشود، به خاطر که وای بوی میکند، بد بوی است. شخص سیگارت کشد، ناس کشد، آیا بدن بوی نمیکند؟ دلیل 100 دلیل است به خدا قسم. آدمی که خوف زنا کرده باشد آیا میتواند با دست خودش را آرام کند؟ خب این مسئله هست که بسیاری جوانان سوال میدهند. اگر خوف زنا باشد خدا رحمت کند، بعضی صاحبان کتاب اجازت میدهند که از اویی که انسان به زنا آلوده می شود، به زنا آموخته می شود، با دست خودش را تسکین دهد. اگر این میگوید شرطاش این است که اگر در بین زنها کار میکردگی باشد یا همیشه با زنها هست، هیچ داشتن برای او هیچ قدرت نیست. لیکن شرط دیگرش این است که حبیب خدا یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءة فلیتزوج فانه اغض للبصر واحسن للفرج فإن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. این روایت بخاری است. ای جوان ها اگر قوت دارین زن گیرین، زیرا اینکه زن گرفتن چشم های شما را از نگاه کردن به زنهای بیگانه من می سازد و شما را از زنا کردن نگه می دارد. و اگر شما قوت زنگیری ندارین شما روزه گیرین تا که شهوت های شما شکسته شود. این از فتوایی که من برای شما می خواهم. در کتاب وجود دارد که انسانی که اگر جوانی که با این عمل آموخته می شود دیر نگذشته تا سین 40 بلند تا 45 اگر با این کار سخت آموختگی باشد تمام دیگر وای از جمله مردها بیرون می شود. و این بیماری هست که حتی دیگر بزن وای قناعت کردن نمی تواند. این کار ناخوب است. خدا رحمت کنه شمس الدین ذهبی 7 طایفه را لعنت کردن. حدیثی از پیغمبر خدا در باب لیواتا کتاب کبایر اجدا میارد. یک کسش همون شخصی هست که با دست خودش چیکار میکند؟ حرام میگرداند. حکم نردبازی در دین اسلام چیست؟ حرام است یا حلال؟ حرام است. در آخر در حق من دعا کنید خدا شما را عمر دراز و تن صحت دهد. نردبازی حرام است. دادر عزیز
السلام علیکم که حاجی میرزا، ما از شما یک خواهش داریم. من و رفیقم جمعه گذشته یک ولوسیپدمان را در همین مسجد گم کردیم. از شما خواهش داریم که اعلام کنید که کسی گرفته باشد برگرداند. التماس خواهش ما را همین جمعه گویید. خیلی شنیدن کسی که اگر با این عملی خیلی نادرست و بدبختانه چنگ زده باشد، البته این حق یک برادر مسلمان برای انسان استفاده بردن او در عبادتش خلل دارد، در زندگیش زلال دارد. پس گردان انشاءالله توبه کن، خدا میبخشد. و الا اگر او 50 سوم ایستد یا 100 سوم ایستد، لیکن عذاب آیندهش فکر کن. چند جمعه چندین پای افضال ها هم از بین گم شد. بعضی شخص ها اینا را جرته هم میکنن، قصدن هم میکنن برای بدنام کردن مسجد هم. این طریقه شخصان هم وجود دارد. لیکن من برای شما گفته بودم که پای افضالایی که ارزش دارن، قیمت دارن، پیشتان بیاریم. در داخل همون یک سلفان اندازین پیشتان گذارین. اینش بهتر است. سلام علیکم داملای شیرین سخن، من مخلص اشدی شما می باشم. از شما التماس میکنم و یک درخواست دارم که درباره حضرت یوسف یک جمعه موعظه کنید. خیلی ان شاء الله کنین که نوبتش آید. السلام علیکم داملای شیرین سخن حاجی میرزا، از شما احترامانه خواهش میکنم که با این سوال ما با پررگی جواب گردانید. در فصل تابستان هوا خیلی گرم است. بعضی از برادران ما پای افضال‌های به مثل توفلی را پوشیده به مسجد می آیند و در پایهایشان جورابک دارند. البته در آنها میکروب ها پیدا می شود. این میکروب ها به قالین های مسجد می گذرد و باز سر در سجده گذاشته آنها را نفس می گیریم و باعث سر زدن بیماری ها می شود. آیا اجازت هست که ما با خود جای نمازهای مخصوص بیاریم و در روی قالین ها گذاشتن نمازمان را خوانیم؟ بله جایز است دادر عزیز. اگر طبیعت کدام تو طبیعت طاهر باشد، پاکی باشد، بسیار گوییم که طبیعت نازک داری، خب خوش به حالت. منم جانبدار همین چنان طبیعت هستم که همیشه پاکی و تازگی را طلب کند. با همراهی خودت میتونی بیاری جای نماز، بالای جای نماز در نماز خون با گرفته مثلا جای نماز تا بر. لیکن دادرایی که شما جوراب میپوشین، جوراب پوشیدن نمیتوانی نپوش. با همون جوراب های بویگین و با پای افضال های بویگین مسجد ندارد دادر عزیز. این آزار برادر پهلود میشود، آزار ملائکه میشود. خب داخل مسجد بوی میگیرد، چندین انسان دیگر از این بوی بد نفس میکشند، تو گناهگار میشوی. روز جمعه هست، غسل کنین، خوشبویی ها زنین، پای هاتون تازه شوین. ولی با بعضی برادر زیارت میکنی، باور کن اگر پایش جدا بوی میکند، زیر کشش جدا بوی میکند. آخی شکر اینقدر آب ببینین، اینقدر صابون ببینین، آخی چی کم بودی است. بدنهاتون تازه کنین، خوشبویی کنین، همراه خود باز یک خوشبویی دائم گردانین. اینقدر خوشبویی در بیرون ها در سودا هستند. گرداندن خوشبویی همراه خود این ثواب است. همراه خود دائم خوشبویی داشته باشین. السلام علیکم داملای محترم، از شما احترامانه خواهش میکردم که با یک چند سوال من پاسخ دهید. برای چی در وقت نام پیغمبر شنیدن از جای میخیزند، در وقت نام الله را شنیدن نمیخیزند؟ که ساده کرده فهمانید. راستی بود من خودم نمیخیزم و خیستنش در کتاب مجموعه الفتاوا که خلاصه الفتوا را حواشیش است، خیستن تعظیم در نام رسول اکرم مکروه میگوید. برای همین صلوات روان کردن واجب است. وقتی نام محمد شنیدین شما صلی الله علیه و سلم گوین. دادرای عزیز، اگر از جات خیزی و صلوات نفرستی تو گناهگار هستی. خیستن تو به تو فایده نمیبخشد. صلوات واجب است. شخصی که زنا کرده گناه کرده به مانند زنا، عرق نوشی، باز آمده در نزد رفیقانش از این کارش شرم ندانسته تعریف کند، حکم او چیست؟ ولی بسیار سالی بنده هایی که عرق نوشی کردند، زناکاری کردند، بدفعلی کردند، باز امروز نشسته همان گناه را لذت چه در بین مردم مسلمان حکایه میکنند.
حبیب خدا میگوید آن زمانی که شما گناه کردین خدا گناه را نویساند، دویم باره وقتی که تکرارش میکنی باز دویم باره می نویسش. و از گناه باید که ما توبه کنیم، نه لذت بریم. عیب است برادرای عزیز. ولی بسیاری برادرای ما و شما از دوره های شوروی که خیلی با گفتی خودشان بسیار لذت و بسیار یک فراهمی به دست آوردن، اونها را باز امروز در بین بعضی همون کلانسال ها در بعضی بین کلانسال های خودشان حکایه میکنن. این عیب است به خدا قسم. برای آن گناه ها ماها باید خجالت داشت، شرمندگی داشته باشیم. باید که آب چشم داشته باشیم که خدایا این روزای خیلی بد بالای سر ما نگه داشتی. سیوم، برادران نمازخوان هستند که ناخن خود را دراز میکنند. در این باره قرآن و حدیث درست نیست. خب خداوند همیشه این برادرم دعا طلب کردن در حفظ امانش نگه دارد. ناخن‌های دراز میکنن جوانا، ولی هست یک تا نیم تا ناخن دراز میمانند. این هم عادتی با یگان یهودی است یا نصرانی است یا یگان بدبختی دیگر است. این عادت مسلمان نیست. مسلمان دائم ناخنش باید گرفتگی باشد. ناخن‌ها باید هیچ وقت دراز نباشند. دادار عزیز، السلام علیکم بابای حاجی. من از ناحیه دنغره به زیارت شما آمدم و شما چند سوال دارم. آیا گندم نو را بریان کردن گناه است یا گندم کهنه را؟ این گپا باید دیگر اینا سفسطه همش افسانه. گندم نو کهنه بریان کرده همش برای بنده مؤمن، همه برای فرزند آدم است. بریان کرده خوردن بگی دعا که خدا صاحب گندمت کنه، دیگه گندم کهنه نو فرق نداره. خب ما در کارخانه دولتی کار میکردیم. از سببی که به ما معاشمان را نمیدادن ما دست به دزدی میزدیم. آیا ما در این گناهگار هستیم؟ زیرا که تا حال حق ما در کارخانه از 1000 تا 5000 باقی است و گرفتن نمیتوانیم. و رئیس کارخانه امسال حاجی شده آمد. این سال اگر حاجی شده باشد پول شما را اولا برمیگرداند. دویم اینکه اگر معاشم که ندهند دزدی در کجایی که نباشد دزدی هست. حتی که اگر از شما آدمای بیدین و بیدیانت هم که دزدی کنین دزدی است. برای همین برادرای عزیز در کدام کارخانه کار میکنین دزدی نکنین هیچ وقت، اگرچه معاش هم که برای شما ندهند. دزدی گناه هست برادرای عزیز. خب ایشان ها از ملاها چی برتری دارند و در دعاخانه با کدام از اینها پشت گذشته اشان یاری میدهد؟ خلاصه شفا از کجاست؟ این برادر ما خیلی برادر ساده. اگه مسلمان همه وقت ساده می شود، مسلمان زیرک نیست. راستی بار نه ملا را پشتش فایده می کند نه ایشانه، نه با پشت ما نازیم و نه با پشت هامان افتخار داشته باشیم. افتخار به پشت کردن میلش من شما را باز نمی دارم. اگر پدر شما یگان آدمی خوب گذشتگی بود، بسیار خدمت کرده است، میلش یادش کن گوی بسیار آدمی خوب بود خدمت کرد، لیکن با وی تکیه نکن. گرد نام پدر چی میگردی؟ پدر خیش شو اگر مردی. گرد نام پدر چی میگردی؟ پدر خیش شو اگر مردی. پدر لایق تعریف و ستایش است، میلش مثل پدر چو، لیکن با او تکیه نکن که وای در قیامت از تو پشتیبانی کند و او تو را شفا بخشد و او برای تو کمک کند. این در برادر عزیز تکیه نکن. افسوس امروز بسیاری برادرای ما و شما ذاتی که لایق تکیه هست، ذاتی که لایق حمد است، اون ذات فراموش کردیم و تکیه بر انسان میکنیم، کمک از آدم میطلبیم. بسیار بسیار نادرسته. دادرای عزیز، من چندین موعظه ها را تاکید کردم. یگانه تکیه بر خدا کنید، از خدا کمک طلب کنید. دادرای عزیز،
من برای شما ببین حضرت موسی را مثال آورم. حضرت موسی زمانی که پیغمبر بود فرعون پادشاه بود. فرعون دعوای خدایی داشت. الله به این بنده ناسپاس خیلی مهلت دراز داد تا زمانی که انا ربکم الاعلا گفت، من خدای بزرگ هستم گفت. تا همین زمان الله این ناکسه مهلت داد، شاید که روز از روزها به سوی الله بازگردد، لیکن نگشت. وقتی این سخن گفت الله در خشم شد، در غضب شد. حضرت موسی را فریاد زد، گفت اذهبا الی فرعون انه طغى. سوره طه آیت های 41 42 43 همچنان است. اذهبا الی فرعون انه طغى فقول له قولا لینا لعله یتذکر او یخشی. خداوند به موسی امر کرد، ای موسی برادرت هارون بگیر به قصر فرعون برو، فقول له قولا لینا. این عبرت برای واعظه است. وقتی که با فرعون روبرو میشوی ویا دشنام نده، ویا ناکس و بدبخت نگو، بلکه با او با سخن نرم صحبت کن، با سخن نرم درشت معامله نکن. ولی بسیار پیشواهای ما در موعظه هامان بعد سخنهای درشت استفاده میبریم، سخنهای قبیح استفاده میبریم که این اسلام رخصت نمیدهد. با موسی که دعوای خدایی کرد، ملایم رفتار کن، با سخنهای نرم و به سوی الله دعوت کن که تو بنده خدا هستی، تو خدا نیستی. حضرت موسی چی گفت؟ ببین، قالا اننا نخاف ان یفرط علینا او ان یطغى. حضرت موسی چی میگوید؟ پروردگارا پیش فرعون رو برو؟ گفت بله پیش فرعون برو. گفت پروردگارا من میترسم اینکه مبادای فرعون بالای من قهر و غضب نکند، میترسم. الله چی گفت؟ اکو یاری رسانه ببینین، کمک رسانه ببینین. اگر حضرت موسی با پدر و با برادر و با همون خیش و قومیتش تکیه میکرد، به خدا قسم فرعون تیکه تیکش میکرد. لیکن الله چی گفت؟ قال لا تخافا اننی معکما اسمع و ارا. موسی گفت رو گفت به پیش این جاهل، آزاد گفت پاسباناش نپرس، راست به داخل قصرش درا گفت، ناترسیده گفت اننی اسمع و ارا، من که پروردگار تو هستم رفتن تو را به قصر میبینم و صحبت تو را گوش میکنم، من همراه تو هستم، نترس. ببین موسی وقتی این مژده را، این بشارت که از خدا گرفت، دیگر برای موسی اون پاسبان ها و اون راهزن هایی که اطراف فرعون گرفته بودند هیچ تکانی نداد. ببین وقتی که موسی نزد فرعون در آمد، بشارت پروردگار الله در نظارت این مجلس قرار دادگی است، الله نگاه دارد. فرعون چی میگوید؟ فرعون رد کرد، فرعون قبول نکرد. موسی گفت من قوه، هر چیزی که دارم الله دارم. و گفت میلش هر چیزی که داری به میدان برار. ببینید دویم حکمت، ببینید دویم بزرگی الله را شما تماشا کنید برادرای عزیز. 70 تن از جادوگرها را فرعون جمع کرد، جادوگرهای وزنین ترین سخت ترین. میدان روز عید بود، همه جمع شد. حضرت موسی گفت چاش در وقت چاش گفت مردم جمع کنید روشن شود تا که مردم قدرت الله را با چشم ببینند. حضرت موسی یک عصا در دستش داشت، معجزش این بود که وای اژدها میشد، هر چی که می آمد تناولش میکرد، نابودش میکرد. 70 تن. این قصه قرآنی است، والله علم سوره صافات است.
تمام 70 جادوگر گفتن اول شما شروع کنید موسی. گفت نه شما شروع کنین، هر چی دارین گفت شروع کنین. بعد جادوگرها ریسمانها داشتن، عصا داشتن، چوب داشتن، سر دادن در میدان. وقتی که سر دادن همگی اون اژدها رو مار شد، هجوم به سوی حضرت موسی کردن. حضرت موسی را مفسرای قرآن در قرآن میگویند که وجودش ترس فرا گرفت، ترسید. لیکن الله چی گفت؟ لا تخف انک انت الاعلی. ای موسی نترس، تو بالای اینها غالب میآیید، بی پروا باش، عصا تا سر گفت. وقتی عصا را حضرت موسی سر داد، همگی ریسمان و آنچه که در همون میدان بود همش نابود کرد، تناول کرد. ببین کی کمک کرد؟ الله کمک کرد. الله اگر با این پشت اگر ارواحش و باباش بیچاره تکیه میکرد، باور کن خدا دانا بود که اونجا چی حادثه رخ میداد. حضرت ابراهیم علیه السلام، نمرود دعوای خدایی کرد، آتش افروخت. میدان عراق در عراق مفسرای قرآن میگویند عراقی که امروز بیچاره‌های مسلمان سرسان و سرگردانند، عذاب دارند، مشقت دارند. خدا همه آن دهشت و وحشت از ملک اونها برداشته گرداند. روز آسوده و روز خوش خدا برای مسلمانای عراق هم نصیب گرداند. و هر کسی که برای مسلمان چاه میکند، در پیش او میخواهد که در عذاب مسلمان رو برو شود، خدای در چاه کندگیشان خودشان خدایا داخل گرداند. آتش کلان افروختند، آنچنان کلان بود که پرنده ها در آسمان دیگه پرواز کردن نمیتوانستند. ابراهیم آوردند، باید در آتش پرتایند، لب لوچش کردند. نمرود میگه وقتی که زینت ابراهیم، زیبایی ابراهیم دید، گفت ابراهیم اینقدر زیبا هستی تو، چی می شود که تو از همین دعوای خودت گردی و مرا خدا گویی تا که من تو را در آتش نپرتام. حضرت ابراهیم گفت زر خالص هیچ وقت در آتش نمی سوزد. قصه کوتاه، حضرت ابراهیم در صندوق انداختند، اکنون حواله میکنند باید که در بین آتش زند. وقتی در آسمان برداشتنش، میکائیل آمد، میگوید میکائیل ملائکه شمال و ملائکه برف و آب همه در دستش. گفت ابراهیم اگر خواهی گفت الحال ابر را پیدا میکنم، تمام این آتشی که چند ماه میسوزد به خاکستر مبدل میگردانم. ابراهیم گفت قسم به خدا من به تو احتیاج ندارم، قسم به خدا گفت من به تو احتیاج ندارم. گفت ملائکه شمال آمد، ابراهیم خواهی اگر همین آتش به خدا قسم در خانه آن دشمنهای تو همگیش داخل بکنم. گفت قسم به خدا به تو هم گفت احتیاج ندارم. میگه جبرائیل علیه السلام به طاقت شد، خدایا مرا رخصت نمیدهی که تا که به ابراهیم کمک کنم. وقتی جبرائیل میگه پایان شد، گفت ابراهیم گفت من برای کمک تو آمدم. کمک میخواهی؟ گفت آن الله که مرا آفرید، آن الله با علم خود میداند که ابراهیم در کدام احوال قرار دارد. به این خاطر دعا میکنم که انت واحد فی السما و انت واحد فی الارض. خدایا تو یگانه در آسمان هستی، خدایا تو یگانه در زمین هستی. سبحانک لک الحمد، پاک هستی تو، از برای تو حمد است، از برای تو ستایش است. هر چی که اگر پستی زدم الله فقط به تو رو می آرم. خدای خود رو دیده ایستاده ای. ببین وقتی الله صدا ابراهیم شنید، به این آتش چی گفت؟ یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراهیم. ای آتش گفت زمان ابراهیم در داخل تو میزند، برای ابراهیم من خنک شو و چمنزار بگرد. آتش به همون چی شد؟ روبرو شد. کمکی کرد؟ الله کرد. برادرای عزیز و گرامی، قصه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، ابو جهل چی پلان کشید؟ شب نابود میکرد پیغمبری خدا را. لیکن الله چی گفت؟ ای حبیبی من یک خاک در دست بگیر،
بیرون شو و جعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون. شفت کن بالای چشم این مشرکا پرتاب. کی کمک کرد؟ الله کمک کرد. وقتی در غار در آمد ابوبکر صدیق میلرزید از جانب رسول اکرم، لیکن رسول اکرم چی گفت؟ لا تحزن ان الله معنا. ابوبکر نترس گفت چی میگوی در حق دو نفری که سیوم او خدا باشد؟ چی میگوی؟ گفت چی میترسی؟ دادرای عزیز، هیچ وقت تکیه بر هیچ کس نکنیم، فقط روی به خدا بیاریم، فقط کمک از خدا طلب. اگر جمله جهانم خصم گردد نترسم چون نگهبانم تو باشی. شاعر میگوید اگر جمله جهانم خصم گردد، همه دنیا اگر دشمنی من شوند نترسم چون نگهبانم تو باشی. هیچ وقت نمیترسم زمانی که نگهبانم تو باشی. زی شادی در همه عالم نگنجم اگر یک لحظه غم خارم تو باشی. اگر یک لحظه غم خارم باشی، به خدا قسم دنیا و آخرت برای من شادی می بخشد، برای من شادی می آرد. زهر از عطای خلق هرچند که دوا باشد. در آشخانه شهر کراچی پاکستان نشستگی بدیم، آشخانه افغان ها بود. در همون دیوال همین مصرع ها را من یافتم، از همونجا کتابت کردم. زهر از عطای خلق هرچند که دوا باشد، حاجت ز کی میخواهی آنجا که خدا باشد. آنجایی که خدا هست حاجت به کی میبری؟ دادر عزیز، آخر نخواه که همین چوی توغ برای تو فایده بخشد. کی بیدار میشه؟ کی از همین شرکیات شما دور میشین؟ نخواه جای خدا باشد یک موره چشمی در گردن گاو تو، در گردن خودت، در گردن کودکت، در گهواره های کودکت کشال باشد. آخر شما نخواه که از این چیزهایی که غضب خدا را بیدار بکند شما رجوع به منها کنید. دادر عزیز، رو به خدا بیارید، از خدا کمک طلب کنید، ان شاء الله الله شما را کمک میکند. دادر عزیز، نه ایشان پشتش کمک میکنند نه ملا را. کمک کننده ما الله هست. خب السلام علیکم حاجی میرزا. سوال من تکرار است، از شما خواهش میکنم با این سوال من جواب گویید. پیشوای عزیز، در مسجد ما نماز خفتن را 1 ساعت بعد از نماز شام میخوانند و ما با مؤذن میگوییم چرا 1.5 ساعت نمیایستید؟ مؤذن با ما میگوید که طاقت نداریم، اما از آن را میشنویم لیکن نمیرویم. ولی میخواهیم که شما درباره این سوال ما جواب انیقش را دهید. با احترام، مخلصان دائمی شما از شتل. در حق ما دعا کنید، خدا همه شما را در حفظ امان نگه دارد. دادر عزیز، عبدالله ابن مسعود من حدیثش گفته بودم که از حبیب خدا پرسید ای العمل احب الی الله، کدام عمل محبوب خداست؟ رسول الله چی گفتن؟ الصلاة علی وقتها، نماز در وقتش خواندن. همین قوم ما 1.5 ساعت بعد شام نماز خفتن میخواند، همش طاقت دارند، هیچ چیشان نشده است الحمدلله که وقتشان خوش نماز میخوانند از پی خانهشان میشوند. همه این برادرای عزیز روز به روز ایمان ها ضعیف شده ایستاده است. روز به روز شریعت ما آن چیزی که طبیعت ما میگوید به طبیعت خود ما رفتن میگیریم. آن چیزی که اسلام میخواد، قرآن میخواد، به ما و شما روی نمیاریم. خدا رحمت کند صوفی الله را، دل جدا زبان جدا باشد او کجا طاعت خدا باشد. جسم در خانقاه و دل در سیر، این چنین بندگی چی خط و چی خبر. دست در صبح، زبان در یاد، دل در انجام دنیوی فریاد. ظاهر خود حرقه پوشی ها، باطن خود مکر و فریبی ها. ظاهر تا میبینند میگوین از تو در ایشان، از تو در ملای خوب نیست، لیکن باطن خود مکر و فریبی ها. داخلت آنقدر مکر دارد، آنقدر مردم فریب کرده ایستاده ای که دیگر هیچ حساب ندارد. حضرت صوفی الله یار خطاب میکند به اینا، چی میگوید؟ این چی طاعت چی بندگی باشد، مردنت به که زندگی باشد. او خدا پروای این عبادت تو ندارد. اگر کنی بجا بیاری خوش به حال است، نکردی دادر عزیز بعد هم 1 ساعت هم رفته از جماعت دور نمانین، با جماعت نمازاتون خوانین. السلام علیکم دوله عزیز و گرامی. آیا حدیثی هست که میگویند از نام پیامبر حب الوطن من الایمان؟ حدیث پیامبر هست یا نه؟ حب الوطن من الایمان من بار اینا برای شما گفته بودم، در اطرافش اختلافی زیاد است. خدا رحمت کند علی قاری را در کتاب موضوعات آورده است.
خوب میشد که حب الوطن من علامت الایمان میگفتیم، اینش بهتر بود. باز از علامت ایمان دوست داشتن وطن است. وطن مون دوست می‌داریم، وطن مون احترام میکنیم، برای وطن مون بهبودی میاریم. اون کسانی که در این وطن ما زندگی میکنن نیکخواه اونها هستیم. برای من این یکون جای غلطش نیست. دادار عزیز، السلام علیکم حاجی داملا. من یک کارمند شعبه داخله هستم. 5 وقت نمازم را، یعنی ملیسه هستم، 5 وقت نمازم را میخوانم. جمعه را وابسته به حالتهای کاری هم هست. از نصیحتهای شما خوشنود هستیم. یک سوال دارم. ما بعضی شب زنهای بی ترتیب را و مردهای اوباش را از راهها دستگیر کرده به ملیسه خانه میاریم. آیا این کار ما نیز ثواب دارد یا که آنها را خانه هاشان بریم؟ نه، همان ملیسه خانه بریم. اونا خانه را ارزنده نیستند. آن کسی که کوچه را به ترتیب میکند، آن کسی که تأثیرش گویم خصلت‌های ناخوب او در جامعه اینقدر ضرر کلان میارد، وای ارزنده عذاب و شکنجه را دارد. برای همین برادر عزیز، اولا خوش به حال تو که هم کاری حکومت و هم کاری وطنداری تا به جا میاری، هم در برابر این عبادت خدا را میکنی. خوش به حالت. فراموش نکنید برادرای عزیز، هر کی در هر جایی که کار میکند وای بنده خداست. در برابر کار باید بندگی خدا ادا شود. هیچ کار باید پیش عبادت ما و شما را نگیرد. بگذار برادرای عزیز کار کنین، مهنت کنین، آباد کنین، حمایت کنین، حفظ کنین وطن را، لیکن در برابر این ساعت عبادت خدا باید فراموش نشود. بهترین عمل است وقتی که تو یک دختری به ترتیب یا یک مرد اوباش را از راه میداری، آورده مثال برای او مصلحت های مفید میدهی. اگر خانه هم که بری با پدر و مادری و اگر صحبت کنی، خوش به حالت برادر عزیز. من بسیار منتدار هستم. من خیلی امروزا میشنوم که برادرایی که در امنیت و در داخله و در سوت و پروکراتورهایی که کار میکنن باز در برابر این نماز میخوانن، به خدا خوش به حالتان، خوش به حالتان. شما ان شاء الله برد میکنین، هم اینجا را آباد میکنین، هم آخرتتان آباد است. خوش به حال همه شما. السلام علیکم اکای حاجی میرزا. من یک سوال دارم، خواهش میکنم با سوال من تعجیلا جواب گویید. من در خانه‌مان کاری ساختمانی دارم. یک روز مرا پدرم یک کار فرمود، من باشم با پدرم نگاه کرده گفتم حاضر، برادرم می آید کار را سر میکنیم. پدرم به من گفت طرف من نگاه نکن، در چشمت فلان کنم. و باز مرا چند دشنامه‌های قبیح داد و مرا گفت که تو حرامی هستی. بعد من به پدرم گفتم که اگر من حرامی باشم خیر مرا عاق کن. پدرم به من گشته گفت عاقت کردم. رو کجایی که میروی؟ از شما خواهش میکنم اکای حاجی میرزا، آیا من عاق پدر شدم؟ در حقیقت در حق من و پدرم دعای نیک کن. از این کار 3 نماز جمعه گذشت. من و پدرم نمازخوان هستیم. جوابش را در مسجد شما انتظار هستیم. ان شاء الله دادر عزیز، شما عاق شدگی نیستین. عاق خودش چی است؟ اما پدر و مادری که فرزند عاق میکنین، کمتر فکر نمیکنین از آینده فرزند. وقتی که وای عاق کردی، در مردم ما همین است که عاق کرد تمام، دیگر من هر چی که کردم همش بیهوده است. مقصد دیگر برای من مسجد نماز چی در کار؟ اکنون راهی دیگر همون میخانه و راه دزدی و راهزنی را برای خود اختیار میکنم، برای که دنیای من سوخت. مقصد همین است. شما چه خیل پدر هستین، چه خیل مادر هستین؟ آیا راه تربیه همین است؟ این راه تربیه نیست. بگذار فرزند نافرمانی میکند، به عقلی میکند، نادرست رفتار میکند و یا با طریق مصلحت درست کردن ممکن است، لیکن عاق کردن این وظیفه ما و شما پدرها و مادرها نیست. عاق نکنین دادرای عزیز. عاق، افسوس که اکنون عاق شما حالا یک خیلش عاق میکند در یک مسئله که برای دنیاش است. تو یگان تا عاق که فرزند مسجد نرفتنده، بچه مسجد نمیره، عاقد میکنم، در عمر در زبانت نمیاری. برای خاطر اسلام هیچ وقت تو مثال نمیاری که من مثال بچم عاقد میکنم اگر نماز تا نخوانی، بچم عاقد میکنم اگر سرت نمیپشانی. این ده نمیگوی. لیکن برای یک کار دنیا یا برای ساختمان یا برای که یک پدر بچه‌ش گفته است برای من سیگارت بخر، گفته است که نه سیگارت نمیخرم.
گفته است که نخری بچم عاقت کردم. آقا قسمین این بازی از باور کن، پیش از آنه که خودت عاق میکنی خودت عاق میشه به خدا. این چی کار از خودش؟ اسلام مسخره نیست که آخه. عاق کردن درست نیست. عاق نکنین، تربیه کنین. دادر عزیز شما عاق نشدین، انشاءالله توبه کنین به سوی خدا و این پدرم توبه کند، خدا میبخشتون. لیکن دادرای عزیز نسبت پدر و مادر احترامی بلند داشته باشید، بسیار احترامی بلند. السلام علیکم حاجی محترم، یک سوال دارم. من در دیه زندگی میکنم. وقتی که توی شد در خانه ما سرداران دیه مرا مجبور دارن که رقص و بازی تشکیل کن. من آنها را گوش نکردم، من را هر خیل تهدید کردند. من پند و نصیحت هم در توی نکردم، لکن آنها را دعوت کردم نه آمدند. الحال ملال هستند، چیکار کنم؟ از آنها عذرخواهی کنم یا نکنم؟ سلمانی ساده، آدمی که به ضد دین تو مبارزه میبره، مرا وجدانم آزاده، توی دارم، هر خیلی خواهم توی ما میگذرانم. برای ما سردار دیه حکم کردن نمیتواند که تو توی ده برقص و بازی کن. رقص میکنی، بازی میکنی، هندو میاری، امریکایی میاری، خانه خودت خودت حکمرانی، خانه ما ده خودم حکمرانم. تو چیکار داری به من؟ چه حق داری تو؟ بچه من است، دختری من است، به خیلی حالتهای وضعی تربیهشان کردم، هر خیلی خواهم هم خیلی جوابش میگم. همین خیلی آزادی خدا برای ما و شما موفق کرده است، داد است. تا جایی که کمک کنیم، تا جایی که مثال ما و شما مردم از راههای نادرست برگردانیم، برعکس تشویق میکنیم. نه گناهگار میشین دوستان. او گناهگار است، پیش او کجا میروی تو؟ سلام علیکم اکای حاجی میرزا، با این سوالی من جواب گوید. آدم قهری است، نماز میخواند، نماز او قبول میشود یا نه؟ نمازش قبول میشود لیکن اجر پاداش ندارد. آدمی که با یک برادرش قهری میکنه، با اینا به نزدیکی ماه رمضان میآید، خداوند هم گناه همه انسان هم میبخشد مگر شخصانی که بین یکدیگر قهری داشته باشد. برای همین قهری نکنید دادرای عزیز. در مسئله ما از شما همین است که یک جمعه در باب جمال دیدار پروردگار صحبت میکردید. انشاءالله خدا خواسته باشد این جمال دیدار پروردگار یکان جمعه میبخشیم. خدا خواسته باشد چگونه بنده مسلمان به دیدار پروردگارش روی برو میشود. خیلی نعمت خیلی بلند است که وقتی بنده با پروردگار رو برو میشود. استعمال کردن این نوع سیگارت تارد را میشکنه. در آخر در حق ما مخلصان دعا کنین. من سوال اول در جواب گفته بودم، میتونین از اونجا شما این جواب بگیرید. السلام علیکم داملا، شما در یکی از صحبت ها گفتید که برای روزه های ماه رجب هیچ دلیل وجود ندارد، ولی وقتی که ما بر ریاض الصالحین نظر کردیم در آنجا حدیثی صحیح پیدا کردیم با روایت امام ابو داود که در آن رسول اکرم بر روزه گرفتن در این ماه توصیه دادند. راوی این حدیث که راوی میگوید که رسول الله 3 بار این سخن را تکرار کردند. میتوان متن پره حدیث را در کتاب نامبر شده بخوانید. آیا این حدیث دلیل شدن نمیتواند؟ سوال فوری است. دادر عزیز، در ریاض الصالحین بالکل وجود ندارد. این تهمت نکن که در باب ماه رجب حدیث باشد که پیغمبر 3 بار ما را توصیه به گرفتن داده باشد، قطعیاً وجود ندارد. تو تهمت میکنی. و این خاطر تو اگر بسیار خوب میشد رقم حدیث می نویساندی، من در بین مردم میخواندم. برادر عزیز، من برای شما گفتم اگر دلیل هست، حجت هست، بیان کن. نام کتاب، رقم حدیث، در کدام صحاح 6 وجود دارد، من در بین مردم خوانده دهم. تا حال من از قولم بر نمیگردم. من گفتم ماه رجب دلیل ندارد، دلیل ندارد، تمام دیگر. داری دلیل، حجت داری، رقم کتابش معین کن، والله که در بین مردم میخوانم. لیکن نداری برادر عزیز.
و این حدیث بالکل وجود ندارد در ریاض الصالحین. خب آخران سوال میخوانیم. حضرت التماس مسجد زیر را نصیحت کنید تا خاموش گوش کنند. مراد از اهل نمازگزاران تهخانه است. خدا حافظ شما. برادرایی که در تهخانه میخوانند از اونجا البته کمی گپزنی ها کردن، در حالت صحبت سخنرانی نکنید دادر عزیز، با دقت گوش اندازیم. به خدا هر چی میگم برای فایده شما میگویم، هر چی میگویم والله که از سوز دل میگویم، هر چی میگویم برای بهبودی میگویم. و الا من نمیتونم مثل دیگر بعضی شخصیت ها خاموشی را برای خود اختیار کنیم، چیزی نگویم، لیکن این برای خود جنایت میشمارم، بلکه به سمع شما میرسانم هر چیزی که حقیقتش است. میدانم حقیقت تلخ است، بسیاری کسا را نمیفارد، لیکن چیکار کنیم که ما مسئولیم، مسئولیت دارم. فردا از این ما را الله میپرسد. میکروفون دادیم، مسجد دادیم، معرکه های مردم خوردی، پول مردم گرفتی، آیا سخن حق به گوش مردم رسانیدی یا نرسانیدی؟ آیا این سله و کله و این جیلک و این منصب و این محراب برای چی استفاده بردی؟ برای راحت و یا برای بهبودی دین اسلام؟ برای چی استفاده بردی؟ والله که این سوال از پیشواها در روز قیامت می شود. و این خاطر هر چیزی که میگویم گوش اندازید، حقیقت دارد برادرای عزیز، هیچ کدامش سخن خودم نیست. هر چی میگویم در زیرش برای شما آیت قرآن، حدیث رسول اکرم حتمی وجود دارد. دعا کنید. حاجی مظفر مهمان هستند، یک مبلغ دادن برای آبادی مسجد. از جنازه کوچه پرتاپاپو که گم شده گزاد سامانی است. این نام‌ها دیگر ارزش ندارند در جای ما. دیگر تمام نامه‌های تاجیکی میمانیم، نامه‌های گذشتگان ما نمیمانیم. اینا چی خدمت کن در ما و شما که اینقدر از دروازه هامون حتی نامشون گم نمیکنیم. یک برادر از خرمن یک تانه علی بست روان کرده است. یک برادر او گلاک آورد. در حق پدر و مادر فرزندانش دعا کنید. اینجا برادر محمد شریف. خب یک برادر از مسکو، عمر برادرمان، یک مبلغ دادن برای آبادی مسجد دادن. فرزندشون یاسین جان گفتن در حقش دعا کنید. در حق اوستاها عبدالجبار و شیراوگن و بابای حاجی شاهین که همیشه در این خدمت مردم قائم است دعا کنید. برادر کامل محمد شریف با او گلاک آوردن، اینا هم دعا کنید. در حق آنهایی که در صندوق خیریه دعا میکنید. خب در حق آنهایی که در صندوق خیریه صدقه میکنند دعا کنید. برادرایی که در صندوق خیریه کمک میکنند، رحمت کلام برای کمکاتون، برای دستگیریتان. انشاءالله آبادی مسجد آبادی دین ما و شماست، پیشرفت ما و شماست، آبادی شهر ما و شماست. البته فایده های خیلی زیاد برای ما و شما دارد. دعا کنیم که خدای مهربان اولا از این مکافات و اجر این روز جمعه همه ما و شما را برخوردار گرداند و محبت این عبادت خداوند در دل همه ما و شما جایگیر بگرداند. و اون برادرانی که خیر و احسان کردند، هر آرزوهایی که در دل دارند خدایا با فضل و کرم خودت برآورده بگردانی. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، آمین یا رب العالمین. برادرایی که در بیرون هستین، از شما خواهش داخل خالی است. اگر در این داخل شما نماز نخوانین و این پراکنده در هر اطراف رفته جدا جدا از صفها خوانین، این حالت در نماز شما نماز نیست. اون قدر وقتی نیست. اما من درازی بدم نمیخوانم، همگی همین 10-15 دقیقه است. برای همین برادرای عزیز داخل دراین، همون امارت نیم تیاری که هست در همون جا رفته نمازاتو نخوانین. هر جا پراکنده میخوانین نمازتون نماز نمیشود. خب مرحمت از اون بین. الله اکبر، الله اکبر، الله
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد آمين. داملای محترم، در بعضی مسجدها شخصان امامتی میکنند که سوره ها را بسیار غلط میخوانند. در پس آنها نماز خواندن جایز است یا نه؟ برای کسی که اگر غلطی امام میتونه گرفته و قرائت او نظر به قرائت امام بهتر است، نماز اون کس درست نمیشود. لیکن کسانی که غلط امام گرفته نمیتوانند، از امام دیده اونها بی سوادترند، این حالت در نماز همه اونها از پس این امام درست می شود. امام کسی می شود که باید قرآن خواند، قرآن درست خواند. همین محراب هم امامتی هم همون ملا و همون پیشوای را می زیبد که علم داشته باشد. شرط نیست که ویا باباش ایشان بود و باباش شیخ بود و آتش ملا بود گفته ویا پیش آورده در محراب گذاشتن در کار. محراب گفتن، محراب جای حربی با شیطان است. اینجا ارزنده کسی هست که باید که حقیقت اسلام میگد و کسی هست که در اسلام خدمتگار است و کسی هست که علم دارد. صاحب مختصر میگوید والاولا بالامامتی اعلم بسنتی ثم الاقرا ثم الاسن. صاحب مختصر خدا رحمت کند میگوید که کی امام شده میتواند، کی نماز مردم خوانده میتواند؟ کسی که عالم باشد، فرض، واجب، سنت، مکروه، مستحب و مباح و دیگر مسئله را در داخل نماز جدا کرده بتواند. بعد از آن قرائت داشته باشد، قرائت از مثل تجوید باشد، قرائت از روی دفتر و از روی مثال یگان از پیش خود اذیت کردگی نباشد، از پیش یک عالم گذراندگی باشد. بعد از آن باز پرهیزکار باشد. اینها می توانند که امامتی کنند. محترم داملای مهربان، الها سخنان شما را برا شود، الها هرگز خار نشوید و از خدای خود طلب میکنم. یک شخص قبل از اذان پیشین سنت پیشین را در خانه خواند، به مسجد آمد تا نماز فرض برپا شدن چند رکعت نافله خواند. آیا درست است یا نه؟ با احترام مخلص اشدی شما. یعنی برای خواندن سنت اولا اذان شرط نیست. الاذان سنت للفرائض فقط فی وقتها. اذان چگونه ای که در باب اذان کتاب مختصر میگوید فقط برای نماز فرض است بس. فقط برای نماز فرض اذان داده می شود.
اگر شما مبادایی که سنت بامداد در خانه وقتی که صبح میدمد میخوانید، اگرچه مؤذن اذان هم که نگفته باشد نماز شما درست می شود. اذان برای نمازهای سنت نیست. یا شما می توانید که در خانه 10 تکم یک 5 تکم یک پیش از اذان مؤذن نماز پیشین سنت چه خوانید. یعنی اذان فقط برای نماز فرض است و بس. برای همین کسی که در خانه می خواند باز آمده به مسجد می خواهد که یگان تحیه مسجد خواند یا نافله خواند یا قضایی خواند، جایز است برای او. تا نماز، یعنی تا برپا شدن فرض می تواند که این نمازها را و ذکرها را انجام دهد. یگان خلل و زلل پیدا نمی شود. السلام علیکم دامنای عزیز، درباره سنت های مسافرتی آیا خوانده می شود یا نه؟ یعنی سنت هایی که در سفر. امروز من به شما خبر دهم که قول اصح همین است که امروز 96 کیلومتر الکی آدم مسافر میگرداند. اگرچه فتوای محمودی امروز حتی به 78 کیلومتر هم اجازت داده است، به 87 کیلومتر هم اجازت داده است، لیکن از روی حدیث هایی که پیغمبر جدا کردن امروز 96 کیلومتر اگر شما از خانه بیرون شدین شما مسافر هستید. شما نمازهاتون همون فرضها را 4 رکعت ها را 2 رکعت خواندن میگیرین. نمیگین قصر، بلکه هم میگین نیت کردم 2 رکعت نماز پیشین یا 2 رکعت نماز عصر. شرط نیست که 2 رکعت فرض قصر پیشین. این قصر در داخل این نیت جا کردن لازم نیست. خب و سنت های مسافرتی چگونه است؟ سنت های مسافرتی را اگر چند عزیزان ما و شما فقهای ما و شما گفتند، اگر گفته است یعنی شرایطش خوب باشد، هیچ ضرورت نداشته باشد، هیچ مشکلات بالاش نباشد، بهتر است که سنت ها را خواند. لیکن اگر مبادایی که در راه سراسیمه هستند یا مثال مردم زیاد او را انتظار هستند، این حالت ها سنت ها را ترک کنند و فرض هاش خوانند و بس. این فتوای درالمختار صحیفه 585 در این موضوع هم گپ زدگی هست. میتونن به همین فتوا مراجعت کنن. یعنی حالت ضرورت باشد، حالت باران است، حالت خنکی است، حالتی است که شما در اتوبوس نشستگی هستین، خب این حالت های در سمالیات سوار هستین، در پاییز سوار هستین، این حالت ها میتونین شما همون فرض هاش انجام دین. 3 رکعت فرض شام مثل خودش میستد، 3 رکعت وتر واجب مثل خودش میستد، فقط سنتاش در این حالت شما ترک میکنین. لیکن اگر حالت های خوب باشد، خانه داشته باشین، این حالت ها در سنت ها را خوانیم، بهتر است، عبادت است. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. التماس به این سوال من جواب دهید. 2 جوان پسر و دختر می تواند که به رازگی پدر و مادر نکاح کنند. امروز در همین شرایط ما نمی توانند. امروز بهتر و خوبتر همین است که کدام پسر و کدام دختری که به شوهر می براید یا زن می گیرد باید که رخصت پدر و مادر باشد. این رخصت پدر و مادر وقتی که رضاگی خداوند، رضاگی پدر و مادر باشد، پس آیا برای دختر، برای فرزند رضاگی پدر و مادر لازم نیست؟ آیا وای بیچاره 17 سال 18 سال این فرزند تربیت میکند با امیدی که مثال فرزندی خودش نکاح کند، فرزندی خودش مثال خاندار کند، از اونها مثال خدمت چه از فرزندای او چه از فرزندش بیند، این چه است که مثال پدر و مادر درک ندارد و نکاح میکند، زندگی میکند. از این خاطر بهترین صورتش این است که با رضاگی پدر و مادر باشد، بی رضاگی پدر و مادر نکاح نکنی، زیرا که اون بخت هم نمی شود و حیات هم نمی شود. اگر چند فقیه های ما و شما میگویند که بی رضاگی پدر و مادر جایز است کردن، لیکن اگر پدر وقتی که آمد داماد دید که معقول نشد، حق دارد که نکاح اونها را بیکار کند. السلام علیکم دامنای عزیز. من یکی از جوانهای کمبغل از شما خواهش برادری دارم که از گناههای خود پشیمانم و به نام پاکش قسم دعا کنید که گناه مرا خدا یکتا ببخشد و هیچگاه دیگر گناه نمی کنم. التماس دامنای عزیز، پشیمانم.
یعنی کدام برادری بوده است که گناه ها کردگی بوده است، امروز پشیمان شده است و در صف مسلمان ها در آمده نماز میخواند و گفته است در حق من دعا کنید و خدا قسم دیگر گناه نمی کنم. این قسم اولا خوردن لازم نیست، زیرا ناکرده گناه در این جهان کیست؟ بگو. البته بی گناه نمی شود، آدم گناه میکند و چنان خدای داریم که البته بعضی گناهایی که از ما و شما سهوا می شود، نافهمیده می شود، آنها را خدای ما و شما می بخشد. از این خاطر میلش امروز که پشیمان شدی، الک همین پشیمانی تو خودش توبه است. بسیار نیک کردی، بسیار خوب آمدی. دعا کن که خدای مهربان گناههای این بنده تا خدای مهربان مغفرت بگردان و خدایا مسلمانی حقیقیش بگردان و در اسلام خدمت کردن خدا بر این بنده خود موفق بگردان. آمین یا رب العالمین. بسیاری آدمالی توبه کنی و پشیمانی را نزد حضرت امیر جان دمی روان میکنند، حالا که توبه را نزد خدا کنین، فقط از خدا توبه کنین، پیش حضرت امیر جان رفته توبه نکنین، این در گناهگار میشوین. شما الک این معنای را دارد که از خدا ده هم حضرت امیر جان شما بزرگ میشمارین، نزد خداوند توبه کنین. السلام علیکم بابای حاجی، خدا شما را نگهبان باشد. الها هرگز درد سرتان را نبینیم. با احترام یک مخلص شما. از زن حرام پسرها به دنیا می آید و آنها می خوانند و ملا می شوند. آنها خودشان نمی دانند، لکن پیش در آمدن نماز جمعه را خواندن آیا اسلام برای اینها رخصت می دهد؟ البته رخصت می دهد. ما گفتیم که این فرزندی که از زنا تولد می شود و هیچ گناه ندارد، این خداوند در روز قیامت معاقبش نمی کند، عذابش نمی کند که تو از حرام تولد شدی، بلکه حرامی و بدبخت همون پدر و همون زن و همون مردی که این فرزند به دنیا آوردن، اونها بدبخت هستند، اونها در نزد خدا گناهگار هستند. این فرزند هیچ گناهی ندارد. این فرزند حقوق دارد که چی نماز جمعه باشد، چی نماز عید باشد، البته پیشوا شود، با که ندارد اگر علم داشته باشد. مرد مرد در وقت ترکش برای خیر خدایش حق جدا کردن را شریعت اجازت می دهد. آیا برادر را یا پسرش را باید خیر احسان کند؟ یعنی هیچ وقت از مال انسانی که از دنیا میگذرد برای خیر احسان او مال جدا کرده نمی شود، بلکه آن مالی که از همان پدر و مادر ما و شما میماند، اون فقط باید که وارثای او میراث میبرند. اگر پدر از دنیا گذرد، زن او، فرزندهای او مال او را میراث میبرند، دیگر یک قسمت مال او را برای خیر خداییش گفته جدا نمیکنند. این گونه در شریعت حکم آمدگی نیست. یکی اگر فرزندهای او از پیش خود برای همون خرسندی ارواح پدرشون اگر خیر احسان کنند، این در اسلام اجازت میدهد، اگر شرایط داشته باشند، اگر دستشان برسد. لیکن مخصوص از مال پدر، مثال اگر $500 از پدرش مانده باشد، $200 را جدا کنند که این برای پنجشنبگی ها و این برای چهلم و هفتمش و این $300 دیگرش برای زن و کودکاش تقسیم کنند، این نادرست است. همون $500 که مانده است همه را بین وارثاش تقسیم میکنند. خیر احسان چیزی که همون خودش به دستش کرده است، جزای همون در روز قیامت میبیند. این خیر احسانایی که امروز ما میکنیم، هیچ پدر و مادر به امید نشود که خالی از ریا و خالی از زقیدن نیست. هیچ پدر و مادر بیچاره با امید نشوند. کدامی که میخواهد در قیامت سربلند شود، قبر او آرام باشد، در همین دنیا به دست خودت بکن. زیرا امروز چنان گرانی آمده است، چنان مشکلاتی آمده است که باور کنین دیگر ناعلاج خیر احسان میکنی، برای خدا نمیکنی، فقط برای مردم میکنی. برای همین این هیچ ثواب به پدر و مادر نمیرسد و هیچ اولاد نمیرسد. خوش به حال هم پدر و مادر که با دست خودشان چه عبادتی میکنن، چه خیر احسانی میکنن، انا اون فایده میکنن. امروز من میبینم بیچاره بسیاری جوان ها میان شکایت میکنن که پیش همین پنجشنبگی را بگیرین، پیش هفتم بگیرین، زور ما نمیرسد. لیکن چند درنده دیگر تیاری دارد که مثال باید که ما در همون خانه هجوم میکنن، 10 کس و 15 کس
نوابسته وای از کجا میابد بیچارت چیکار کنه وای سرسان و سرگردان به ملکای روسیه در زیر همون تحقیر کافرها شب روز بیچاره بیمار شدگی آمده شکم درنده ها را سیر میکنه. بسیار گناه است. باور کنین پدرها این سخت نیست. باور که من از مهربانی به همه شما مراجعت میکنم که همین خانه ای که ندارد باید که همه کسا محاکمه که مجبور که نمانینش کردن. اگر چوندی میخواهد اگر چنده که نمیخواهد لیکن از برای شما میخواهد که باید طعنه نکنن که فردا مثال خیر احسان نکرد. لیکن میبینین همون شرایط ندارد. همون با همراهی وکیل و با همراهی همون ملایی که در محله است مجبور کرد که بچم نکنم این کاره. ثوابت میفارد میلش این قوتت به همین یک سوزمه است گفتی چیزا یگان قلمه است یگان دانه دیگر در همون یگان همسایه برای دلت خرسند شدن تقسیم کن. بس شر نیست این معرکه کلان آراسته کردن. السلام علیکم داملای شیرین سخن و شیرین بیان. یک برادرمان پیش از همین جمعه آمدن گفت که همون چیزی که در خدشه ها می نویسیم همش خوان داملا. یعنی در اونجا بعضی تعریفات هایی که میکنن من گفتم نمیخوانم. اون کس باشد داملا که مردم که دوست میدارن مردم احترام میکنن امر خوان. گفته همون از ما التماس کردن از این خاطر بعضی همون جمله هایی که درازبند درازی بد هستند راستی بار وقتگیر هستند. من برای وقت میگیرد برای اون نمیخوانم. من 40 ساله عمر دارم و اولاد و اجدادمان بسیار است. از کلاب تا دوشنبه همه امان تو را دوست می‌داریم و احترام کرده کسیته ها را گوش میکنیم. دعای خیر به شما میدهم. یک سوال دارم داملای عزیز. در حیات غمدار هستم. بسیار غمدار هستم از حساب فرزندهایم. آیا درست است که من از خدا طلب کنم که تیزتر جانم را گیرد؟ از دنیا مانده شدم. با احترام مخلصی شما. یعنی بسیار از در اصل امروز غم و دقت همین مشکلات هایی که بالای ما و شما آمده است باور که آدم وادار میکند که از همین دنیا بیزار می شود. وقتی آدم قرضدار می شود وقتی آدم بیچاره بی وطن می شود در بدر می شود بعدا مجبور می شود که پروردگار آخی همین حیات برای من چی در کار است؟ خدایا از این گونه حیات برای من مردن خیلی بهتر است. گفته هر یک انسان از حساب همین معرکه های بیجای ما و شما از همین آزارهای زیاد عاقبت چی می شوند؟ دلمانده دنیا می شوند. اگر چنده این برادر شکایت دارد که از فرزندهایم که فرزندهاش از دنیا می گذشته است و هرچی تلاش دارد صاحب فرزند نمی شود. فرزندای بوایش هم از دنیا گذشتند. بسیار غمدار بوده است. لیکن من چی میگویم؟ تمنای مرگ پیغمبر خدا میگوید که راوی این حدیث هم ابو هریره است و لفظ بخاری هم است. حدیث متفق علیه هم است که رسول اکرم میگوید لا یتمنى احدکم الموت. هیچ بنده خدا حقوق ندارد در دنیا که آرزو کند که خدایا جان مرا بگیر. تمنا و آرزوی مرگ هیچ کدام ما و شما نداریم. خداوند این حقوق به ما و شما نداده است که شما از آن جهت که غمدار هستین بیمار هستین در بدر هستین بازم این از خدا باز طلب کن که خدایا جان مرا بگیر. این در شما حقوق ندارین. زیرا پیغمبر خدا در دوام این حدیث چی میگوید؟ اما محسنا فلعله یزداد اما مسیئا فلعله یستعتب. اگر نیکوکار باشید شاید که نیکی های شما باز به مردم برسد. شما آرزوی مرگ نکنید نگاه. اگر ممکن که شما را خدا فعل خوب داده است از فعل خوب شما چندین آدم دیگر بهره‌ور شود. شما نیکوکار باشین از نیکی های شما چند آدم دیگر باز استفاده برد. اما مسیئا اگر شما بدکار باشین شاید این که به سوی خدا توبه کنید. یعنی هیچ وقت مرگ شما طلب نکنید. عزیزان خدا در شعرها میگویند که هر درد و بلایی که از آسمان فتد
اول به لوح سینه صاحب دلان رسد. هر بلا، هر غم، هر مشقت، هر بیماری که خداوند از آسمان و می پرتاید، عزیزان ما و شما میگویند که اول به لوح سینه صاحب دلان رسد. اول وی در خانه میزند که وی خانه نمازخوان هستند، با حیا هستند، خانه هست که شب خیز هستند، خانه هست که دائم به عبادت هستند، خانه هست که دائم در عبادت مشغول هستند. انا بلا اولین بار در انمیخ خانه ها مهمان می شود. از این خاطر من چی میگویم؟ من میگویم که این برادری که در این غم و دقت گرفتار است، تو هم یکی از بنده های نیکبخت خدا بوده ای. انشاءالله این غم و دقت تو همه دور می شود. این دنیا اونقدر دنیای نیست. انشاءالله در پیش شادی های زیاد داری. در قیامت انشاءالله گردن تو بلند می شود. این فرزندایی که از تو میگذرن همه اینها شفاعت کننده تو در روز قیامت می شوند. خدا رحمت کند. امام عبدالله ابن عباس در کتابا حکایه میکنند که چند وقت بیچاره خانه‌اش نآمده بود. مثل همین فرزندای ما و شما که سرسان و سرگردان بیچاره ها، زنها و کودک ها را پرتافته و برای پنجشنبگی آتش و برای هفته آتش دیگر نه روسیه مانده است نه دولت های خارجه مانده است، در بدر شدند. عبدالله ابن عباس هم چند مدت بیچاره از خانه دور شده است. فرزندهاش یاد کرد، بار میگوید بعد به خانه آمد. بالا یک اسب میگد سوار بود عبدالله ابن عباس. از یک جویبار میگد اسبش گذشت کرد. از اون جانب یک مرد از همون همسایه‌داری هاشان پیش راه عبدالله را گرفت. گفت عبدالله گفت با تو گفت یک خبری ناخوش میدهم. حضرت عبدالله غمگین شدند، گفتند من چند مدت نبودم، این چی خبر باشد؟ گفت همان فرزند دوستداری که تو داشتی از دنیا گذشت. عبدالله که چند مدت فرزند ندیده بود، فرزند این میوه دل است، فرزند بی نهایت شیرین است. حضرت در حال از پایان شدن میگه دو جای نماز پرتافتند، دو رکعت نماز خواندند. این مرد بازگشته گفت عبدالله گفت من به تو خبر مرگ فرزند میدهم و در کار تو حیرت ماندم، تو باشی نماز میخوانی. حضرت عبدالله چی گفتن؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان الله مع الصابرین. گوی بنده خدا گفت در اصل گفت این خبری تو گفت جگری مرا ریش کرد، این خبری تو مرا بسیار گفت ناراحت کرد، لیکن تو بیخبر هستی که خدا در قرآن گفته است ای کسانی که ایمان بر خدا دارید، هر وقتایی که طلب کمک میکنید، طلب یاردم از خدا میکنید، با نماز و با صبر کنید، نماز خوانید، صبر کنید، این حالت از خدای خود کمک طلب کنید. ان الله مع الصابرین، این حالت خدا همراه صابران است. از این خاطر این برادری که فرزند خود از دست میدهد، غم دارد، دقت دارد، برادر عزیز باز من به تو خبر میدم که عزیزان میگوید در این عالم دلی بیغم نباشد، در این عالم دلی بیغم نباشد اگر باشد دلی آدم نباشد. در عالم دلی بیغم نیست برادرای عزیز. اگر دلی بیغم هم که باشد، شاعر میگه دلی آدم نیست وای. اگر دلی آدم باشد وای البته غم دارد. خدا رحمت کند صاحب تذکرة الاولیا را از ابن عطایه حکایه میزند. دوستان خدا را بینیم. میگوید 10 فرزند داشت ابن عطا، 10 فرزند، و هر جا که سیاحت می برآمد همراه همین فرزنداش می برآمد. بار میگوید در بیابان با همراه این 10 فرزند 10 جگرگوشه خود به سفر برآمد. به ناگاه میگوید از پیش یک گروه رازنها اطراف ابن عطا را همراه این 10 فرزند احاطه کردند و مال ابن عطا را تله و تاراج کردند و برای آنکه هیچ شاهد نماند
یک نفر در پیش پدر قتل میکردن. چه یک منظره مشکلی هست. شما تصور کنین که وقتی به خانه شما یک ظالم، یک دزد می درآید، مال و ملک شما را میگیرد و در نزد شما تمام فرزندهای شما را نابود میکند، چه مشکلات بالای شما می آید. ابن عطا میگوید با چشمهای خود نگاه میکرد، فرزند کلانیش قتل کردند. ابن عطا به آسمان نگاه میکرد و میخندید. دوم فرزند قتل کردند. حضرت لبخندش تماما گم نمیشد، خنده در لبهاش پیدا شد. سوم فرزند قتل شد. آمد به نهم فرزند رسید. نهم فرزند در پیش ابن عطا به قتل رسانیدند. و این فرزند که خردترین فرزند بود و دوست داشته ترین فرزند ابن عطا بود، گشت گفت ای پدر، گفت بی رحم پدر بوده ای. 9 فرزند تو را در پیش تو قتل کردند. تو را باشد در لبهای تو خنده است، خنده تو اصلا از چهره تو کنده نمی شود. تو به سوی آسمان نگاه میکنی و میخندی. آیا خرسند شدی؟ ابن عطا چی گفتند؟ برابر شنیدن این فرزند آخر، ابن عطا را میگه گریه فرا گرفت. حضرت میگه گریه کردند و گفتند که قسم به خدا، گفتند ای فرزند، ای جگرگوشه، گفتند در هر یک قتل شما، گفتند چنان بی‌ضابطه می شدم، چنان ناراحت می شدم، لیکن چیکار کنم که آن ذاتی که تقدیر به این احوال کشیده باشد، چیکار کنم که این روزی را که خدا بر بالای شما خواسته باشد با اون ذات جنجال کرده می شود. قسم به خدا، گفتند 70 بار ای فرزند عزیز، گفت من به سوی خدا دعا کردم که خدایا فرزند مرا اقلا یک تش را نجات بده. از نزد خدا الهام می آمد که ابن عطا، اگر لبخندی تو از لب تو گم می شود و اگر تو ناآرام و داد و فریاد زنی، قسم به جلال و عظمتم که از دیوان عزیزانم خط میزنم نامتا. دوستان خدا در اینها صبر کردند. ما بلا را به کس عطا نکنیم، ما بلا را به کس عطا نکنیم تا که نامش ز اولیا نکنیم. این بلا گوهر خزینه ماست، ما به هر کس گوهر عطا نکنیم. خدا میگوید ای بندگان خدا، شما در غم، شما در دادن فرزند، در بیماری شما داد نزنین، فریاد نزنین، زیرا هر بیماری و هر مشقتی که می آید همه این به اذن من می آید، به اجازت من می آید. من تو را دوست می دارم ای بنده خدا، من تو را دوست می دارم. این بلاها را بالای تو می آرم که تا که تو صبر کنی، تا که در این صبر من برای تو مکافات نصیب کنم، من برای تو اجری بیگران نصیب بگردانم. این است مقصد خداوند ما و شما. از این خاطر برادر عزیز هیچ وقت راه افتاده نشو. همه اینها را همچنان بدان که پروردگار تو را نظارت دارد و تو را امتحان میکند. اگر سوره بقره را تماشا کنیم، خدا در قرآن چی میگوید؟ ولا نبلونکم بشیء من الخوف، من الخوف، ولا نبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات. والثمرات، مقصد ما همین والثمرات است. خدا میگوید ای بندگان خدا، من شما را با 5 چیز امتحان میکنم. با چی؟ یکم که امام شافعی را من تفسیرش تماشا کردم، در همین آیت بسیار پسندم آمد، بسیار خوب تفسیر کردن. خدا میگوید من به خوف شما را، المراد من الخوف، امام شافعی میگوید الخوف من الله است. همین مراده که خدا میگوید من به خوف شما را امتحان میکنم، انمون خوف خداست. بالای شما هر گونه معرکه و منظره میارم، نظر میکنم که آیا از خدا میترسین یا نه. خب من الخوف والجوع، بالای شما رمضان میارم، ماهی رمضان میارم، آیا روزه را میگیرین یا نه. و نقص من الاموال،
بالای شما در زکات فرض کردم، آیا زکات میدین یا نه؟ و الانفوس، بیماری بالای شما میارم، آیا در بیماری صبر میکنین یا نه؟ و ثمرات، امام شافعی میگه ثمرات، اگرچند که عرب ها ثمرات میوه را میگن، امام شافعی میگه که انا همین ثمرات خدا انا همینجا فرزند در نظر دارد که من از شما قبض روح فرزند میکنم، آیا در فرزند گرفتن شما صبر میکنین یا نه؟ و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. انشاءالله باوری دارم که هر برادری که این صحبت میشنود سخن خدا و پیغمبر، از اینها باید عبرت گیریم، غمگین نشویم، باید که به اینها صبر کننده باشیم و این بلاها را برای خود یک گنجینه شماریم، یک خیلی اشیای قیمت برای خود حساب کنیم که خیلی ثوابهای زیادی دارد. خدای مهربان عاقبت همه ما و شما را بخیر بگرداند. بهترین عمل که موصوف است نهی منکر و امر معروف است. بهترین عملی که خداوند در او اجر داده است، در او ثواب داده است، این شنیدن امر معروف و نهی منکر است. خدای مهربان این ثواب امر معروف و نهی منکر را در نامه اعمال این گوش کننده ها کتابت بفرمایی. خدای مهربان این مردم ما را حقیقتا مسلمان کامل بگردانی و خدمتگار در راه اسلام بگردانیشان. و خدای تا دم آخر بهترین نعمت که ایمان است، اسلام است، ما را از ایمان و اسلام دور نگردانی. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا و کفر عنا سیئاتنا و توفنا مع الابرار برحمتک یا ارحم الراحمین. اینجا بابای حاجی داستی از همین دامنکوه که نام خودش سید حامد گذاشته است، خوش به حالش، همین داستی و تاور تیشه و سنگ قلوخ همینا را گم کن در کار دیگر. نامها را نامهای اسلامی مانیم برادرای عزیز، نامهای مانیم که در همین نامها یعنی یک معنی داشته باشند. الحمدلله ما مسلمان هستیم. این برادرمان بابای حاجی که سید حامد نام دارن الحال، بابای حاجی السلام علیکم، به این سوال من جواب گردانید. در وقت سفر دعا میدهند، میگویند که خیریت سفر حضرت خوجه خیز رهبر گفتن درست است، برادر عزیز نگفتنش بهتر است و اینو ترک سازیم. همه وقت رهبر ما حبیب خدا در مسافرتی دعای سفر این میگفتن که انت صاحب فی السفر. بین حبیب خدا اشاره به سوی خدا میکردن انت صاحب فی السفر. خدایا سفر مشقت زیاد دارد، سفر پستا بلندی زیاد دارد، مصیبت های زیاد میارد، لیکن خدایا در این سفر فقط صاحب تو را میگیرم، الله صاحب است. از این خاطر در دعاهامان هیچ کس ما داخل نگردانه، فقط الله سفر ما را بخیر گردان، الله سفر ما را با برار گردان. خدا رحمت کند حضرت خوجه خضر. در اطراف خوجه خضر خیلی حالی من جمعه آینده یک برادر بسیار طلب کردن که همین خضر کیست، نامش چیست، آیا همین حقیقت دارد یا ندارد؟ حقیقت دارد. اگر جمعه آینده شود، من نام اساسیش اینا بلیا بود، بلیا. این قصه دارد در سوره کهف با حضرت موسی یک معامله دارد. برای همین من اگر وقتا شود جمعه آینده درباره خضر خود از کلمه یعنی سبز گرفتگی است. این کلمه عربی است. در بعضی روایت میگوید هر جای نماز میخواند اونجا سبزگاری میشد. در بعضی روایت میگن که هر جا که می نشست میخیست همون زیر جای نشستش سبزگاری میشد. از این خاطر و یک خضر گفتن. لیکن اطراف وی زنده است یا مرده، این هم اختلافای زیاد است. اکثریت رفتن که وی وفات کردگی هست، لیکن بعضیا گفتن نه، گفتن وی وفات کردگی نیست. یعنی اهل تصوف، اهل طریقت میگن وی زنده هست. یعنی کسانی که اهل تصوف و اهل طریقت نیستن اونا میگن که خضر از دنیا گذشته است. لیکن حقیقتش انشاءالله من جمعه آینده باز وقتا شود پرتر برای شما میرسونم. السلام علیکم برادر حاجی مرزا، خواهش میکنم که با سوال من در همین جمعه جواب گردانید، برای آنکه من مهمان از راه دور هستم و امکانیتی به مسجد شما آمدن ندارم. البته وقتی من میگویم که یگان طبیب به انصاف، این طبیب به انصاف آن کسی هست که حس ملی ندارد، وی وطن دوستدار نیست، وی مسلمان دوستدار نیست. اگر این گونه دختر به وی مراجعت کند و
این طبیب به وی جواب گرداند که من در پیشگاه خدا جوابگر می شوم، باید تو در این کار نادرست نمی رفتی، مرحمت این طبیب خوش به حالش که در پیشگاه خداوند هیچ وقت جوابگر نیست. لیکن برای آنکه این بعض با به انصاف شاید که همون دختر استفاده برن، بعد مثال همون معاملش انجام دهند، این گونهش هم وجود دارد. من یک خواب دیدم. خواب این است که من با همراه یک برادر حج رفته آمدم. آیا بعد این خواب مرا حاجی گویند درست است یا نه؟ درست نیست برادر عزیز. حج رفته انشاءالله در خوابت ایمانت کامل می شود، در پیشگاه خدا اجر و پاداش گرفتی. این خواب هم خدا نصیب هر کس نمی گرداند. لیکن تو را حاجی گویند نه. برای حاجی شدن مبلغ صرف میکنی، رفته اون احکام ارکان ها را در موسم حج اجرا میکنی، آمده با مثل این حاجی هایی که پیش فالبین میروند و عرق میخورند، مثل اینها نمیشوی. این حالت در نام تو حاجی است. خب من هر یک خوابی که دم سحر میبینم او را در بیداری هم میبینم. این چه بنده باشد، بنده نیکوکار است. این البته در همه انسان هم رخ نمیدهد. ولی بسیار انسان هایی هستند که شب خواب میبینی، روز همون خواب تا میبینی. این نشانه پاکیزگی و نشانه گویم که ایمان کامل داشتن تو را نشان میدهد. خب بعضی بنده های هستند که بر وقت به مسجد می آیند برای خواندن نماز، لیکن در مسجد تا سرشوی نماز سخن دنیا میگویند، حتی تسبیح در دست دارد. آیا این بنده ها از نماز چیز پیدا میکنند یا نمیکنند؟ البته هیچ ثواب پیدا نمیکنند. حبیب خدا میگوید سخن در مسجد نابود میکند نیکی های شما را چگونه ای که آتش هیزم را نابود میکند. و حبیب خدا در حدیث های مبارک مسجد میگوید که مسجد این برای ذکر خدا هست و قرائت قرآن است. مسجد جای پند و نصیحت است. از این خاطر وقتی که این نظام مسجد کسی که ویران کرد، اینم جنایت است و اینم در پیشگاه خدا جوابگری دارد. ببین حتی که وقتی من خطبه میخوانم در نماز جمعه، اگر شما حتی با انگشتان میبینید یک برادر تو صحبت دارد، سخنرانی دارد، میخوای که وی خاموش درانی و انگشت در بالای لبت میگذاری، مثل که این چنین ما و شما اشاره داریم، یعنی مقصد که خاموش باش. حبیب خدا گو حتی برای تو اشاره کننده هم ثواب باقی نما. ببین اشاره کننده در ثواب نیست گفتن حبیب خدا. کجا وقتی که ما درباره شخصی که سخن دنیا در مسجد میگوید در اطراف او وقتی ما صحبت داشته باشیم؟ برای همین مسجد نظام دارد دادار عزیز. نظام مسجد را رعایت کنید تا که از ثوابهای مسجد برای شما چیزی برخوردار شوین. اون یکی از صحابه های پیغمبر ربیعه نامشم صاحب ابن یزید است. در ریاض الصالحین هم در باب مسجد میگذارد. حدیث بخاری است. میگوید باره میگوید حضرت عمر در منبر نشسته بود، دوره های خلافتش بود و من میگوید بسیار همین تا پینک میبرد، خواب میبرد. فحسبنی رجل فنظرت عمر ابن الخطاب، میگوید یک کس مرا با سنگ میزد. این صحابه پیغمبر میگوید نگاه کردم که سنگ از جانب حضرت عمر آمده ایستاده است و من اشاره کرد که همان دو نفری که در آخر مسجد نشستن پیش من بیار. گفت عمر بسیار خدا رحمتش کند جسور بود، بسیار با غیرت بود. ولی امروز امتای پیغمبر بسیار بی غیرتیم، غیرت نداریم، ترسانچه که میترسیم. حبیب خدا اللهم انی اعوذ بک من الجبن میگفت خدایا من از ترسانچگی و بی غیرتی به سوی تو پناه طلب میکنم. مرد باید با غیرت باشد، جسور باشد، ناترس باشد. حضرت عمر بسیار جسارت داشت. وقتی این صحابه پیغمبر میگوید رفتم اون دو مرد به پیش حضرت عمر آوردم، به سوی من میگوید حضرت عمر بسیار به سوی این دو مرد نگاه کرد. گو از کجا آمدین؟ گفتن از شهر طائف آمدین. گفتن قسم به خدا مهمان هستین. طائف یک 70 یا 90 کیلومتر دورتر است. گفتن همچون مهمان هستین در مسجد رسول اکرم
و الا اگر مردم همین مدینه می شدید چنان آزارتان می دادم، چنان لط و کوبتان می کردم که آواز شما مدینه را فرا می گرفت. شما این چی نظام ویران کردن در مسجد است؟ این چی عمل است که شما در مسجد حبیب خدا به سخن دنیا مشغولید؟ السلام علیکم پیشوای عزیز، میخواهم با سوالهای من روشنی اندازید. بعضی شخصان میگویند که شکرانه گفتن جایز نیست، میگویند که شکرانه دختر شیطان است. شما در این باب چی میگویید؟ البته این دروغ است. اگر دختر شیطان شکرانه هم که نام داشته باشد، شکر گفتن ما جای گناهش نیست. اگر چندی که من ندیدم که دختر شیطان شکرانه نام داشته باشه. این بعضی نمی کتابای فارسی و بعضی نمی کتابایی که مثال گویم کدام بیچاره نویسنده است که اساس و دلیل ندارد، اینا بسیارتر در همون کتابا هستند. برای همین این هیچ اصلی ندارد، اساسی ندارد. حتی خداوند در قرآن و اذ تعذن ربکم لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. میتونید سوره ابراهیم آیت 6 نظر کنید. خدا میگوید اگر شما به سوی من شکرانه کنید من نعمت ها باز زیاد میکنم، اگر کفران نعمت کردید عذاب من دردناک است. مقصد هر نعمتی را که از من میبینید گوید شکر به سوی تو پروردگار. الله سپارش دارد که شکر گوید. از این خاطر سخن خدا ماندگی ما مثال آن هر چیزی که قولی که وجود داشته باشه اون را رد میسازیم. شاعر میگوید شکرگویی نعمتت افزون شود، ور نگویی از کفت بیرون شود. برای همین همیشه با شکر باشید. شکر خدا گویید، شکر تنی صحت گویید، شکر به سوی تو پروردگار که ما مسلمان هستیم، شکر به سوی تو ای خدایی که مسجدهای کشاده داری، شکر به سوی تو ای پروردگار که پند و نصیحت داری. شکر کنید. این هیچ جای گناهش نیست دادر عزیز. بعض بنده های خدا 5 وقت نماز را در مسجد میخوانند و نماز جمعه را نیز میخوانند، لیکن از مسجد بیرون میبرایند و در تنهایی رفته امام خود را غیبت میکنند. نماز این گونه بنده ها چی میشه؟ راست میگوی دادر عزیز، اینا هم در این بیماری هم در بسیار بندگان خدا هست. از پس امام نماز میخواند، بیرون مورد غیبت و تحقیر همان پیشوا قرار میگیرد. وقتی که مثال این گونه رشک داره، این گونه شک داره، این گونه شبهه داره، دشمنی داره، از پس او نماز نخوان که نمازت نماز نیست، نمازت درست نمیشود. از پس شخص نماز خوان که با او اخلاص داری، با او محبت داری، او را دوست میداری و هر جا تو حمایه میکنی. افسوس خداوند در سوره حجرات اگر گوش باشد که گوش باید بشنود این را، گفته حضرت صوفی اللیار. افسوس این گوش ها و گوش های میشنیدگی نیست، دروغ هم باور کنید. نمی سخن الحال در بین ما و شما هم غیبتچی ها زیادن. نمی گوزی گوشی تو گوشش میکند، لیکن افسوس خونی تو ویران شدگی است. گوش باید بشنود این را، بکند فکر جان شیرین را. چشم باید عبرتش بیند، در سر جاده عمل شیند. حضرت صوفی اللیار میگه افسوس که دیگر چشم های عبرتگیر و گوش های گوش میکردگی نمانده است. افسوس نیست. چند سال شد شما امر معروف گوش میکنید؟ چند سال شد؟ بغیر آنکه موعظه هایی که در معرکه و دیگر میشود، فقط جمعتون حساب کنین، کی اصلاح میشید؟ کی از آن چیزی که خدا در سوره حجرات ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتموه واتقوا الله ان الله تواب رحیم. این الله سپارش دارد ولا یغتب بعضکم بعضا. ای بندگانی که امروز ایمان به خدا دارید، یکدیگرتون غیبت نکنید، یکدیگر تا غیبت نکن. خدا میگوید آیا دوست می‌داری این که گوشت برادر مسلمان تا در حالی که وی جان ندارد، وی مردگی از گوشت وی خوری؟ فکرهتموه، نه تو نفرت داری، تو نمیخواهی. واتقوا الله، خدا میگه پس از خدا بترس، توبه به سوی خدا که خدا تو را میبخشد. الله سپارش دارد غیبت نکن. غیبت کردن گوشت برادر مسلمان خوردن است. حبیب خدا را در یک حدیث خواندم، میگوید که بدترین خانه همون خانه است که گوشت زیاد میخورند.
صحابه پرسیدن ای حبیب خدا اوی گوشخوری که ما داریم هر روز 2 کیلو و 3 کیلو میخوریم خیلی گوشخوری نبود؟ صحابه ها ترسیدن و شاید در ماهش یک بار یک تیکه گوشت میدیدند. گفتن حبیب خدا ما که در یک ماه یک بار میخوریم آیا ما نیز بدترین خانواده هستیم؟ گفت مراد از گوشت حیوان نیست بلکه آن خاندانی که پیوسته غیبت دارد این بدترین خانه به سوی خدا هست. اونا گوشت برادر مسلمان میخورند. در هر خانه ای که غیبت زیاد شد معنای این دارد که اون خانه چه هست؟ بدترین خانه به سوی پروردگار به حساب میاد. خدا رحمت کند. حضرت سعدی را میگوید مکن غیبت اگر عقلت تمام است. اگر تو خود عاقل گیری، خود آدم با عقل گیری، غیبت نکن. مکن غیبت اگر عقلت تمام است که گفتار تو در غیبت حرام است. اگر عیبی تو گردد بر تو ظاهر با عیبی کس کجا پرداز آخر. اگر تو یک بار برادر عزیز پیش از آنی که امام تو ملا امام غیبت میکنی، پیش از آنی که تو رفیق تا غیبت میکنی، پیش از آنی که تو کسی را نباشد غیبت میکنی، اول یک عملهای خود سنجیده بگیر، یک تاریخ حیات خود ورق بزن. تو خودت کی هستی؟ خودت چقدر کم بودی ها داری؟ از این خاطر غیبت حرام است برادر عزیز و گرامی. یکی از دوستای خدا حکایت میکند که در صحبت یار و رفیقای خود نشسته بودم. یار و رفیقان من بسیار غیبت کردن، من پیش راه اونها را نگرفتم. ولی پیش راه غیبت چی را هم اگر نگیره ما نیز در غیبت شریک هستیم، ما نیز در گناه وی شریک هستیم. میگوید شب در خوابم یک مرد خیلی میگوید سیاه هیبت به سوی من امر کرد. پیش سینه‌اش میگوید پر از گوشت خوک بود. پیش من گذاشت و گفت این گوشت خوک را تناول کن. گفتم ای بنده خدا آخر گوشت خوک است، من مسلمانم، گوشت خوک خدا برای مسلمان ها حرام گفته است. گو گوشت برادر مسلمان که از این هزارها مراتبه دیده حرامتر است و یک خوردید، این چی است؟ این خورید گفته. مثلا روز شما اینقدر غیبت کردید، گوشت یک برادر مسلمان تان خوردید، پس گوشت خوک در برابر این گوشت برادر مسلمان در حرام بودن چند مرتبه پستر است. این دوست خدا میگوید والله که میگوید وقتی از خواب بیدار شدم همان تیکه گوشت خوک در دهانم بود. میگوید دوستاش حکایت میکند که 40 روز دهان این دوست خدا میگوید بوی گوشت خوک میکرد. ما پروا نداریم، غیبت میکنیم، نمیترسیم. حرام کرده خدا در نزدیک میشویم. امام حسین هم خدا رحمت کند، نبیره حبیب خدا، وقتی آمدن خبرش دادن که امام حسین در فلان خاندان تو را غیبت کردن، امام حسین میگوید من که آدم فقیر بودم پیشی برو میگوید یک چند کیلو خرما را گرفتم و به خانه وی رفتم، در را تق تق کردم. گفتم وقتی برآمد مرا دید گفت ای دوست خدا، گفت یگان خدمت داری؟ گفتم شنیدم که امروز مرا غیبت کردی، از بس که مال زیاد ندارم قوتم به همین قدر خرما رسید، همین برای شما دادم در عوض همون حسنات هایی که خدا در من از جانب تو نویساند. مقصد چی قدری که یک آدم غیبت کردی همان مقدار حسنات تو را خدا میگیرد در نامه اعمال انعمون بیچاره که در غایب است درک ندارد در نامه اعمال او حسنات می نویسند و گناه های او را گرفته در نامه اعمال شما می نویسند. بس کنید برادرای عزیز و گرامی، غیبت نکنید، غیبت حرام است. محمد چراغی دل اولیاست، امام رسول و خاتمی انبیاست. منور کند دین اسلام را، مسخر کند 7 اقلیم را. امور شریعت منور کند، بنای زلالت محقر کند. ز مشرق به مغرب رسد آگهی، که آمد محمد به شاهنشهی. هزاران درود هزاران سلام، ز ما بر محمد
علیه السلام. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد. هزارها شکر به سوی درگاه پروردگار که ما و شما را امت محمد صلی الله علیه و آله و سلم گردانید. شاعر میگوید انبیا در کنه او حیران شدند. این 124,000 پیغمبری که با بعض عقاید از نزد خداوند به پیغمبری مبعوث شدند، وقتی که محمد پیغمبر شد انبیا در کنه او حیران شدند. همه حیرت ده افتاد. این چگونه شخصیت است، این چگونه بنده است، این چگونه پیغمبر است که ای را خدای مهربان حبیبی خود خواند. انبیا در کنه او حیران شدند. سیرشناسان نیز سرگردان شدند. همه سرگردان شد. این چی سیر بود که خدای مهربان 1400 سال پیش در روی عالم فاشش گردانید؟ پیغمبر ما و شما میگوید مثلی و مثل الانبیاء کمثل رجل. مثالی من، گفت از پیغمبر، و مثال تمام پیغمبرهایی که پیش از من آمدن از حضرت آدم سر کرده به منزله یک مرد هست. بندارن فاتمها و اکملها الا موضع لبینة. پیغمبر گفته است مثال من و مثال تمام پیغمبرها به منزله یک مرد هست که یک خانه را بنا میکند. فاتمها و اکملها، تمام میکند خانه را، بیناش انجام مییابد، همه زیب و صورت و نقشه خانه پیدا میشود. الا موضع لبینة، مگر در همین قصر بنیاد کرده این مرد یک جای خالگی غیشت باقی هست. فجعل الناس يدخلونها و یتعجبون منها. پیغمبر گفت وقتی این خانه را این مرد بنیاد کرد، دیگر مردها برای تماشای خانه این مرد رفتند، داخل او را تماشا کردند، ظاهر او را تماشا کردند، در تعجب افتادند. فیقولون لولا موضع لبینه، و همه گفتند چه خانه زیبایی هست، مگر همین یک جای خالگی غیشت. اگر غیشت گذاشته شود در این خانه دیگر هیچ گپی نیست، بهترین خانه هست. پیغمبر گفتند انا موضع لبینة جئت فختمت الانبیاء. انا همون جای خالگی غیشت گفت من هستم، آمدم تا که تمام پیغمبرها را مکمل بسازم. مکمل ساختن همه پیغمبرها گفت. پیغمبر ما و شما گفت این آمدن من شد. خوش به حال همه ما و شما، خوش به حال تمام پیروان محمد که در روی دنیا زندگی میکنند. خوش به حالشان. چنان پیغمبر ما و شما صاحب هستیم، چنان پیغمبری که دیلمی از ابن عباس روایت میکند که این حدیث در موضوعات علی قاری هست. اگرچه موضوعات علی قاری است لیکن حدیث موضوع نیست. دیلمی میگوید ابن عباس بر من خبر داد، یعنی روایت از ابن عباس است که پیغمبر خدا گفت اتانی جبرائیل فقال یا محمد لولاک ما خلقت الجنه لولاک ما خلقت النار. ابن عساکر باشد باز زیاد میکند لولاک ما خلقت الدنیا. ای محمد گفته است جبرائیل، خدا پیغام داد که اگر تو در اراده من آفرینش تو نمیشد، اگر در نقشه من پیدا کردن تو نمیشد، ای محمد ما جنت نمی آفریدیم. ای محمد اگر تو در اراده ما نمیشدی ما دوزخ هم نمی آفریدیم، حتی دنیا را هم برپا نمی کردیم. همه اینها در طفیل نور تو به دنیا آمدن. الحمدلله که ما و شما روز یکشنبه جشن این پیغمبر خدا را در این مسجد
جشن گرفتیم و انشاءالله چه ثوابهای زیاد را ما و شما نائل شدیم و روح پیغمبر خدا را از خودمان راضی گردانیدیم. و مقصد ما در باب حق زنها بالای شوهرها بود که زن در اسلام چه حق دارد. تا وقتی که پیغمبر خدا آمد حقهای زنها چگونه بود، یعنی دوره جاهلیت زنها چه قدر داشتند، چه قیمت داشتند. خواستم در این موضوع با شما صحبت انجام دهم، زیرا که بی نهایت سوالهای زیاد شکایت از زنها هست و از من طلب کردند که در این بابی حقهای زنها بالای شوهرها و حقهای شوهرها بالای زنها با ما صحبت کن. لیکن از بس که یک چند برادر ما از ما طلب کردند که در باب فضیلت امر معروف و نهی از منکر چی ثواب دارد و بسیار هم ضرور برای آنها بردن این کسیت بوده است، من خواستم که این صحبت امروزه را در این باب امر معروف و نهی از منکر آغاز کنم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولتکن منکم امة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظیم. این آیت های مبارکه که خواندم از سوره مبارکه آل عمران است، آیت 104. این خداوند می‌فرماید ای بندگانی که من شما را خلق کردم، ای بندگانی که در روی دنیا زندگی دارید. خدا میگوید باید که در بین شما یک گروه شخصان باشند که مردم را به سوی کار خیر دعوت کنند. در روی دنیا برادرای عزیز هم کار خیر است هم کار بد است. با کار خیرش شما بی نهایت مکافات عالی از نزد خدا میگیرید، لکن به سبب کردن کار بد شما در عذاب خدا گرفتار میشوید. خدا میگوید مردم را باید شخصان در بین شما وجود داشته باشند که مردم را به سوی کار خیر دعوت کنند. و یأمرون بالمعروف و ینهون عن المنکر. در بین شما مردمان باشند که دیگر مردم را امر معروف و نهی از منکر کنند. پیش از آنی که من دوام آیت به شما تحلیل کنم، ناگفته نماند که امر معروف و نهی از منکر چی معنا دارد. زیرا که برای بعض اشخاص مردم وقتی میشنوند که در فلان معرکه امر معروف شده است، برای آنها چی گران است، چی یک واهمه هست، چی یک حادثه ناخوشی هست که فلان معرکه با امر معروف انجام یافت. حالان که امر معروف در خاندان تمام مسلمان از زبان تمام مسلمان صادر شده ایستاده است. امر معروف، امر با خیر، دعوت به خیر، این امر معروف میگویند. برادر نماز بخوان، امر معروف. برادر به آزار مردم کوشش نکن، امر معروف. برادر عزیز پدر و مادر تا احترام کن، امر معروف.
برادر عزیز، زبانت از غیبت نگه بدار، امر معروف. از قد راه یک سنگ را بیرا کن، امر معروف. این است امر معروف. نهی منکر از آن چیزی که خدای تو برای تو حرام گردانیده است، برادر عزیز باز ایست. این نهی منکر هیچی وایمه ندارد، یگان دهشت نیست. برای جامعه آباد شدن امر معروف و نهی از منکر حتمی و ضروری است. این مردمی که امروز چقدر ملایم هستند، چقدر حلیم هستند، چقدر احترام یکدیگر میکنند، همه این با شرافت امر معروف و نهی منکر است. و الا اگر امر معروف و نهی از منکر در بین ما و شما نباشد، خدا داناست، باور کنین سیرت ما و سیرت حیوان برابر است. خدا در دوام آیت چی میگه؟ اولئک هم المفلحون. آن کسانی که دست با امر معروف میزنند، دست با نهی منکر میزنند، آگاه باشین این مردم که اینها در نزد من نجات یافتگی هستند، اینها نجات یافته هستند، با اینها عذاب دوزخ حرام گردانیده شده است. آن کسانی که زبان امر معروف دارند و نهی از منکر دارند. پیغمبر خدا که راوی این حدیث حضرت حذیفه است میگوید والذی نفس محمد بیدی، قسم به خدا میگوید پیغمبر، لتأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنکر او لیوشکن الله ان یبعث علیکم عقابا منه ثم تدعونه فلا یستجاب لكم. رواه مسلم. پیغمبر خدا گفتند، قسم به خدا گفتند، ای امت مسلمان، شما امر معروف و نهی از منکر را در بینتان زنده نگه بدارید. اگر در بین شما امر معروف و نهی از منکر نباشد، قسم به عظمتی خدا که گفت بالای شما عذاب خدا میریزد. بعد از آن شما دست میبردارین، خدایا این عذاب از این دیار ما، از کوچه ما، از خانه ما بردار، فلا یستجاب لکم. پیغمبر گفت دیگر خدا دعای شما را قبول نمیکنه. از این خاطر گفتم پیغمبر دائم پیوسته با امر معروف و نهی از منکر باشه. حدیث ابو هریره هست، میگوید پیغمبر خدا گفتند اذا عظمت امتی دنیا نزعت منها حیبت الاسلام. اگر امت من، ما و شما را در نظر دارد پیغمبر، اگر امت من دوست دارنده دنیا شوند، اگر امت من در محبت دنیا غرق شوند، اگر امت من همین دنیایی که همگی برای اینها 50 سال یا 60 سال مهلت دادگی است، در همین دنیا اگر عاشق شوند، نزعت منها حیبت الاسلام، از دل این امت حیبت اسلام دور می شود. در دوام چی گفتم پیغمبر؟ و اذا تصابت امتی سقطت من عین الله. اگر امت من زبانش آلوده دشنام شود، وای به حال دشنام کننده، تو بدبخت هستی ای کسی که زبان تو به دشنام آموخته است، آشنا هست. پیغمبر گفتند کسی اگر از امت من زبانش دشنام دارد، سقطت من عین الله، وای از رحمت خدا افتیدگی است، وای از رحمت خدا ناامید باشد. در آخر گفتند و اذا ترکت الامر بالمعروف و نهی عن المنکر حرمت برکت الوحی. اگر در جامعه که، در شهری که، در جمهوری که امر معروف نباشد، پیغمبر گفتند شما دیگر فهم قرآن ده نمی روید، شما فهم حدیث ندارین، از سرزمین شما برکت قرآن خدا می بردارد. اگر در جامعه که امر معروف و نهی از منکر وجود نداشته باشد، همه این برکات، همه این پیشرفت جمهوری ما و شما، همه این کامیابی هایی که در جمهوری ما و شما می شود، همه این خاطر امر معروف و نهی از منکر است. این صدای علماست که مردم را با امر خیر
دعوت میکنند، این برکات او هست. برای امر معروف و نهی از منکر کردن، پیش از آنی که باز دیگر فضیلت‌های این امر معروف را برای شما آگاه کنم، میخواهم سخنهای ابولیث را برای شما تحلیل کنم. حضرت ابولیث سمرقندی که حضرت هم مفسرند هم محدثند میگوید کیها می توانند که امر معروف کنند؟ کیها ارزنده قپیدن این میکروفون دارند؟ کیها؟ حضرت گفتند برای امر معروف و نهی از منکر انجام دادن 5 وظیفه مهم است و ضرور است. اول، علم، لأن الجاهل لا يحسن الامر بالمعروف. حضرت گفتند یکم عالم باشد، علم داشته باشد، زیرا اینکه آدمی جاهل، آدمی بی علم، آدمی نادان امر معروفش نیک نمی شود. برای مردم در اطراف خود جمع کردن، برای یک برادر هدایت در راه راست کردن، علم در کار، علم باشد. بی علم وقتی امر معروف میکند نهی از منکر میکند، وی برادرهای در اطرافش جمع شده را قانع کردن نمیتواند و صحبت او شیرین هم نمیبراید، برای وی علم ندارد. پیغمبر ما و شما میگوید فوالله، قسم خوردن باز. پیغمبر چقدر مجبور میشدند، قسم به خدا میخوردند، حالان که پیغمبر سخن عادی گوید قسم به خدا ما قبول داریم، لیکن فوالله میگوید قسم به خدا. علی که بسیار عالم بودند، لأن یهدی الله بک رجلا واحدا خیر لک من حمر النعم. علی گفتند، قسم به خدا گفتند، اگر از دست تو، از علم تو یک آدم اگر رهنما شود، رهنمایی بیابد، هدایت بیابد، اگر از دست تو یک آدم نمازخوان شود، اگر از دست تو یک زن با ستر شود، اگر از دست تو یک آدم روزدار شود، اگر از علم تو یک آدم مسجد آمدن پیشه خود کند، قسم به خدا گفتن از یک اشتر سرخی که تو در راه خدا قربانی میکنی، این برای تو بهتر است. اشتر سرخ گفتن پیغمبر، اون زمان از اشتر سرخ دیگر حیوان و اشیاء قیمت نبود. از این دیده گفت برای تو یک آدم هدایت کن، گفت با علم داشتگی خود، این برای تو بهتر است. رسول اکرم در دیگر حدیث ها میگوید اذا مات ابن آدم انقطع عمله، وقتی فرزند آدم که از دنیا گذشت عملهاش منقطع میشوند، یعنی دری عملهای او بسته میشوند، دیگر عملی نیک و عملی بد را انجام داده نمیتواند، زیرا روح در بدن او نیست. الا من ثلاث، پیغمبر در دوام گفتند لکن 3 طایفه، 3 طریقه شخصان نامه اعمالشان کشاده هست، اگرچه در قبر خوابیدن. اینا کیا باشند؟ صدقه جاریه. پیغمبر گفت کسانی که در دنیا صدقه جاریه کرده باشند، مسجد بنا کردند یا برای بنای مسجد مبلغ گذرانیدند، کوپرک ها بنا کردند، راه ها ساختند، برای یک دهه‌ای که آب نداشت آب آوردند، برای یک دهه‌ای که گاز نداشت گاز آوردند، و دیگر کردارهایی که صدقه جاریه‌ای که ابدی در حق جان او میرسد، اگر این عملها را انجام داده باشند، گفت پیغمبر چی هست؟ عملهای او منقطع نیست، گفت نامه اعمال او پوشیده نیست، بلکه در قبر هم این کرداری در دنیا کردگیش به فایده او هست.
دویم رسول اکرم گفتند او ولد صالح یدعو له، دویم فرزند در دنیا گذاشته باشد، فرزند عرقنوش نه، فرزند پولدار از خدا مغرور از خدا برگشتگی نه، فرزند نمازخوان، فرزند خدا ترس، دختری با حیا اگر در دنیا ترک کرده و رفته باشد تا قیامت عملهای نیک این فرزندها در نامه اعمال پدر نویسانده می شده است. رسول اکرم سوم گفتند او علم ینتفع به، عالمی که در دنیا علم داشته باشد از علم او مردم بهره برداشته باشد. کسانی که اگر از یک موعظه عالم یا از یک تعلیم عالم اگر هدایت یافته باشد، اگرچه عالم از دنیا هم که گذرد عملهای نیکی او هم در نامه اعمال عمل کننده و هم در آن عالم نویسانده می شده است. بین یکم علم، لیکن عالم هایی که اگر سکوت داشته باشند، عالم هایی که برای که مردم را احترام کنند خاموشی را پیشه خود کرده باشند، چی؟ در سنن ابو داود و ترمذی پیغمبر خدا حدیثی گفتند من سئل عن علم فکتمه الجم یوم القیامت بلجام من نار. پیغمبر گفت کدام عالمی که علم داشت لیکن در دنیا نه تعلیم داد، نه موعظه کرد، نه یک کس راهنمایی کرد، روز قیامت لجام زده می شود از لجام های آتش دوزخ. به سکوت کار پیش نمی رود، به خاموشی کار پیش نمی رود. دوم، ابولیث یکم شرط امر معروف را گفتند که عالم باشد، علم داشته باشد. دوم گفتند حضرت که کردارش گفتارش از برای خدا باشد، امر معروفش خاص برای خدا باشد و برای عزت یافتن دین اسلام باشد، برای نصرت یافتن دین اسلام در روی دنیا باشد. فقط گفته است حضرت دویم وظیفه واعظ، دویم وظیفه امر معروف میکرده که این باشد که خاص برای خدا باشد، برای ریا نباشد، برای به دست آوردن دنیا نباشد، برای مشهور شدن در بین مردم نباشد، فقط نیتش برای آبادی اسلام باشد، برای رازگی خدا باشد. این حالت در امر معروف او تأثیر بخش می شود. من در این باب یک قصه را که در همین کتاب ابولیث سمرقندی از اکرمه روایت می شود می آورد که روز یک مرد از پیش یک دیهه گذر کرد. کاری از برای خدا را بینین و کاری که از برای خدا نباشد نتیجهش نگاه کنید. یک مرد از پیش یک خانه گذر کردند، از پیش یک محله گذر کردند، نگاه کردند که در بیخ یک درخت، در نزد یک درخت مردم زیاد نشستگی هستند، لطه ها در همون درخت بستگی و از همان درخت شفاعت طلب دارند، از همان درخت مدد طلب دارند. متاسفانه امروز در بین مردم مسلمان ما و شما هم این گونه مزارهای لطبند میگوییم که بجوز گناهگار شدن شما هیچ فایده ندارد. اینها عمل دارند، اینها عمل دارند. به خدا قسم اگر یک ذره که شما محبتی بر همون مزارهای لطبند دارید یا به این مزارهایی که خدا رحمتشان کند در اطراف ما و شما خوابیدن، اگر نیمی هموره به خدای خود ببندین انشاءالله شما کامیاب میشوید. اونا بنده خدا هستند، از اونا شفاعت طلب کردن این شرکی به خداست. شما همه گناهگار میشوید. خداوند همه گناه را میبخشد مگر شرک نمیبخشد. در معرکه‌ای که ما را با سبب ساتر داشتنمان طعنه کردند،
و گفتند که مادام سطر میکنید به معرکه ما نآیید. زن سال خورده مرا طعنه کرد. با احترام خواهر ایمانی شما. دوم شخص عرق می نوشد و باز نماز می خواند، حکم وی در شریعت چی است؟ این سوال دومش معلوم است. کسی عرق می نوشد نماز می خواند، یعنی این مسخره کردن بر اسلام است، مسخره کردن بر مسلمان ها هست. بهتر و خوبترش همین است که اون بدبخت نماز نخواند. یعنی ببین خداوند در قرآن میگوید قد افلح المؤمنون، به تحقیق نجات یافت. سوره مؤمنون به تحقیق نجات یافت مؤمن ها. همه مؤمن ها نه. کدام مؤمن ها؟ الذین هم فی صلاتهم خاشعون، کسانی که در نماز خاشع هستند. خاشع را مفسران میگه که نرم دل هست، ترس در وجودش هست. انا همان مؤمن ها در نزد خدا نجات یافتگی هستند. وقتی وی عرق می نوشد کجا دل وی نرم هست؟ وقتی وی عرق می نوشد کجا دل وی ترسان به سوی خداست؟ اگر وی از خدا می ترسید وی عرق نمی نوشید، زیرا خدا امر میکند شما عرق ننوشید. و این خواهری که از ما التماس کردند که در معرکه‌ای که با سطر می رویم برای ما زنهای سال خورده میگویند که در معرکه ما اشتراک نکنید مادامی که شما سطر دارید. من این سوال بار جواب گفته بودم، خیلی جمعه پیش بود، لیکن باز میگویم که کلان سالی ندارد اعتباری، کلان عقلی بود مقبول باری. عطای فضل حق عقل است توفیق، به فرمان خداوندی موافق. کلانی خواهی رو معنی طلب کن، نه اینکه دل بریش و موی لب کن. که روح در ازل قالو بلا گفت، تنت در بستری شیطان چرا خفت. این مولوی میگد ای کمپیر بدبخت، ای خدا زده ای که این دختر تو حکم قرآن به جا آورده ایستاده است. این تو وقتی طعنه میکنی روح تو در عالم ارواح گفته بود. چی گفته بود؟ گفته بود خدا گفته بود که الستو بربکم، آیا شما نیستین ای مردم بندگان من؟ قالو بلا، تو گفته بودی بله من بنده تو هستم. امروز چی شد؟ میگد مولوی که تنت در بستری شیطان چرا خوف؟ چرا امروز تو پیرو شیطان شدی؟ اون وسواسی که اون کمپیرها و اون موسفیدها و اون جوانهایی که برای دخترهای با سطر این گونه ملامت ها میکنن، این وسواس شیطان است که در وجود این کمپیرها جایگیر کرده است. تا جایی که دعا کنی در حقش که خوش به حالت دختر عزیز که این کار خیر انجام دادی و خودت از همین دخترت عبرت گیری، از همین خواهر عبرت گیری. این کلمات مانده، این راه مانده، تو طعنه میکنی. تو چی را طعنه میکنی؟ آیات قرآن، احادیث های پیغمبر خدا را طعنه میکنی؟ کسانی که به خدا قسم به حرمت همین قرآن مکرم و معظم، در همین قرآن سوره وجود دارد به نام نور که یک طایفه بنی تمیم میگفتند پیش پیغمبر خدا آمدند، پیش حضرت عایشه آمدند و در بدنشان لباسهای بی سترانه داشتند. عایشه صدیقه مادر مؤمنها زنها را شفاعت میکردگی، نه این کمپیری بدبخته، همان زنهای با ستر. عایشه چی گفتند؟ لم تؤمن امرأة بصورت نور من تلبس هذا. ایمان ندارد، گفت حضرت عایشه، همان زنی که این گونه لباس میپوشد آیا از سوره نور درک ندارد؟ آیا خدا در سوره نور چی خبر میدهد؟ میگوید باید که زنها با ستر باشند، زنها باید بالای سر روی مال داشته باشند، پیشهای بری بسته داشته باشند، پاچه های دراز داشته باشند، آستین های دراز داشته باشند. این حکم خداست. کسانی که با این سخنها پیرو میشن قسم به خدا آنها از شیطان دیده بدتر هستند. چون این نقل است اندر ساعت نور. لیکن من به این خواهرها چی میگویم؟ میگویم حضرت مولوی بسیار یک تسکین خوب دادن. گفتن محبان خورده صدسنگ ملامت، تو کی میمانی ای سالک سلامت. این دوستان خدا چی جفاها کشیدن. این زنهای راه اسلام در حالت سطر داشتن، در حالت دعوای اسلامی، اونها به شهادت رسیدن، چه عذابها کشیدن.
تو میگوید وقتی که با سطر میگردی تو به طعنه میمانی. نه، به طعنه نمیمانی. تو را اینها سنگ میزنند، تو را اینها ملامت میکنند. به ذکر حق کسی که کرد آهنگ، ز هر سو نوکری شیطان زند سنگ. اگر کسی در راه خدا رفتار دارد، گفتار دارد و از هر طرف شیطان نوکارا شاگردهاش سنگ میزند. ز هر سو میجکد سگ بر سری راه، نظر بر سگ مکن رو سوی الله. حضرت مولوی میگوید این کمپیرها و این موی سفیدهایی که شما را این گونه طعنه میکنند، اینها سگان هستند که میجکند، لکن تو بجکیدن این سگها از راه نمان. تو سطر تا کردن بگیر. هرچند که گردن با حیا، آبی که بی سرپوشه هست بی شبهه کی نوشد ورا. زنهایی که اگر سطر ندارند مثل همون ظرف‌های که آب میگیرن سرپوشه ندارن مثل همون هستند. آبی بی سرپوشه وای مکروه است، وای دیگر نه طهارت میکنه نه خورده میتواند. زنی که حیا ندارد، زنی که سطر ندارد، وای همچون یک زنی مکروه است، یک زنی بدبخت است. این امر خدا است، این ما پوشانده نمیتوانیم. پیغمبر خدا میگوید المرأة عورتون، زن خودش عورت است. بین لعن الله الناظر والمنظور الیه، لعنت کند خداوند با آن مردهایی که به سوی این زنهای بی سطر نظر میکند، یا لعنت کند پیغمبر خدا گفت زنهای را که تمام مردم نگاهشان بالای خودشان حواله میکنند. این زنهای بی سطر را پیغمبر خدا گفتن لعنه الله، خدا لعنتشان کند. اینا در لعنت خدا گرفتار هستند. این سخن نه حاجی است نه شیخ است نه بافته. اینجا یک برادرم سوال کرده است که میگویند که همین سطر ما را طعنه میکنند که این سطر از ایرانیا هست، این سطر از افغان هاست. این نه از ایرانی است نه از افغان هاست، این نه ساخته ملا هست نه ایشان است نه شیخ است. این آیت قرآن است، این حدیث های پیغمبر خداست. قدرت نداری برای مهیا کردن خواهر و مادر رو طعنه نکن، بلکه افسوس بخور، بلکه پشیمان شو که چرا من قدرتی ندارم که زنی من با سطر گردد. پشیمان شو که چرا خواهری من بی سطر است. این در پشیمان شو، طعنه نکن. طعنه میکنی خداوند انشاءالله زبان تو بریده میکند. انت السمیع العلیم و تب علینا انک انت التواب الرحیم. امین یا رب العالمین. برادران عزیز و گرامی، ما راستی بار بعد جمعه را گذرانیدن که برای شما وعده دادم که در اطراف 4-5 سوالی که نسبتی که امروز اکثر بنده های خدا به تجارت مشغولند، سوداگری دارند و معامله و طرز سودا باید چگونه باشد، این سودا چه برکتی دارد، پولی که از او به دست می آید چه فیضی دارد. من خواستم که این جمعه برای شما این را بیان کنم، ولی در دوام هفته که ما رو وعده کرده بودن که این هفته ما بیرون از کلاه باید در یک مسجد دیگر جمعه می خواندیم و اون مردم هم بسیار سختگیری بد کردن. ما قبول کرده بودیم، ولی متاسفانه دیروز به بعض سبب‌هایی که باز پیدا شدن اونها گوییم که رفتن ما را اونجا روان ندیدن و گفتن که مقصد بعض سبب هاست، خدا خواهد باز یکون جمعه دیگر. به همین خاطر من اطراف این موضوع اونقدر نگاهی نداشتم، اونقدر کتاب بینی هم نکردم. زین خاطر این موضوع را دادرای عزیز خدا خواهد جمعه آینده من برای شما بیان میکنم، ولی این جمعه هم باشد اطراف همون سوال هایی که گویم دیگر عدد ندارد پیش من، خدا خواهد یک قسمت شما برای شما جواب میگویم. ولی جمعه آینده خدا خواهد اکو ما او رفتن جمعه اونجا را من کردیم تا 3-4 جمعه که تا موضوع ما تمام نکنیم. به این خاطر خدا خواهم من جمعه آینده برای شما اطراف اون بیان میکنم. سلام علیکم برادر اسلامی حاجی میرزا. من یک خواهر اسلامی شما 2 سوال دارم. یکم موی چیندن روی زنان اجازت هست؟ اجازت هست. من چند بار گفته بودم، فقط برای باریک کردن ابرو
گفته بودیم که 4 گروه را پیامبر گرامی گفتن از رحمت خدا دورند. یکی از اونها زنهایی که ابروهای خدا باریک میکنند ولی موی روی چیندن، موی لب چیندن، اینها گناه ندارند. من پدر و مادرم رو میگویم که شما نماز خوان و قرآن خوان شوید. اونها میگوین که ما خوابمان دیدگیم که داخل جنت میشویم. با احترام خواهر اسلامی شما از فرخار، درست میگویم پدر و مادر شما که اگر خواب دیده باشن که داخل جنت شدن، اونم به خاطر تو خواهر عزیز میروند. تو که خواهر اسلامی، تو که خواهر خدا ترسی، تو که فرزند خوبی، خدا به خاطر فرزند خوب پدر و مادر جنت میبره. به این خاطر این یگان اونا خیلی عالمتر بودن، خیلی داناتر بودن. برای این پیامبر گرامی گفتن اذا مات ابن آدم انقطع عنه عمل الا من 3: صدقه جاریه او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له. ببینین حدیث دلالت بر همین میکنه که اگر انسان وقتی که از دنیا میگذرد نامه اعمالش خدا میپوشه. یعنی ما نامه اعمال داریم، هر روز نیکی ها و بدی های ما نویسنده می شود. وقتی که از دنیا گذشتیم نامه اعمال پوشیده می شود، مگر برای 3 گروه نامه اعمال پوشیده نمی شود. یکی از اونا کیست؟ صدقه جاریه می کردگی انسان. کسی مسجد می سازد، کسی مدرسه می سازد، کسی راه می سازد، کسی کوپروگ می سازد. ببینید کسی را زن می تید. صدقه های جاریه ای که هستند، اگر شنده که صاحب اجرا کننده این صدقه در زیر خاکم باشد، نامه اعمالش خدا نمی پوشد، بلکه ثواب این عمل خیری او در نامه اعمالش رفتن میگیره تا روز قیامت. این خیلی بشارت بلندی است. خیلی بنده خدا داده که از پس او صدقه جاریه ماند. بسیار پولدارهای مردن، از اونا ذره آثار ماندگی نیست. پور باور کنید، چندین پولدارهای را میدانیم که از پس پولداری اونها جنگ و جنجال ها بین خسر و خوشدامن و بین گویم دخترها و بین فرزندها شده، از اونها آثاری نمانده است. برای این از کسی این گونه نشانه میماند، این صدقه جاریه است. دوم، عالمی که از او مردم نفع میبرند، فایده میبرند. این هم که اگر زیر خاک باشد، تا وقتی که مردم از علم او استفاده میبرند، ثوابش در نامه اعمال وی رفتن میگیرد. ثواب خودی او نه، چگونه وی ثواب میگیرد؟ همون زل ثواب خدا به همون انسانی که دلالت کرد، شما را فهمانید، داناند، به اونا میرود. سوم، اولد صالح یدعو له. اگر فرزند خوب از کسی باقی ماند، در نامه اعمال پدر و مادر هم ثواب برابر عملهای صالحی که فرزند اجرا میکند میرسد. به این خاطر خواهر عزیز، جنت در آمدن پدر و مادری تو خب یا رحمت الهی بالای پدر و مادری تو هم، چه از عبادت خود ایشان، چه از دختری خوب، دختری با ستر و با حجاب، دختری با عفت، دختری 5 وقت نماز میخواندگی که شما هستین، خدا با توفیل شما این مرحمت بالای پدر و مادرتان روا میبیند. با این خاطر درست گفتن یگان جای چیزی نداره. خب السلام علیکم. قیدام الله حاجی میرزا، به نام خداوند بخشنده مهربان. خب آیا بگوید که من دیوس هستم یا نه؟ من یک زن داشتم، از برای فرزند شده از پدر و مادرم و زنم مصلحت گرفته زن دویم گرفتم. زن دویمم خب سر لیچو اداره نشین بود. من با او گپ زنان کردیم، او با من گفت که من دختر نیستم. من با او گفتم میلش من راضیم، لیکن با همراه من بودن بر من خیانت نکن. او با من گفت که پدر من از زنداریت نفهمد، من با پدرت خودم همش رو میفهمانم. گپ های ما پخت و ما توی کردیم و در بین 3 سال 2 فرزند تولد شد. زندگی ما خوب بود. خب زنم به من گفت که من به کار میروم. من راضی شدم. با او گفتم که خودت را احتیاط کن که از پشتت یگان گپ نبراید. او گفت که مرا خدا زد است که من خوبی های کرده شما را از یادم برارم. خب و یک چند قسم خورد و من میلش گفتم و باز میبینیم. از بین 1 سال گذشت. من بر روسیه به کار رفتم. از آنها خب از آنجا به خب
امکانیتم سومم را روان میکردم. 8 ماه در آنجا بودم. وقتی که از روسیه برگشتم، یک زن همسایه گفت که زنت با یک مرد بیگانه میگردد. مرا باورم نآمد. زنم را گفتم که از پشتت گپ‌های زیاد است، اگر راست باشد من جوابش را میدهم، برآمده میروم. جوابت را میدهم، برآمده میروم. قسم به قرآن و به خدا خورد که مرا خدا زده است که شما را در چشمتان خاک زنم. این خوبی های شما را از یادم نمی رود و 2 فرزندم را هیچگاه صغیره نمی کنم. من باشم از قفای این زن پاییدم. خب آن مردی که با او میگشت او را دیدم. اونم با زن 3 طلاق خورد که ما یگان رفت و آمد با زنتون نداریم. بین عید رمضان و قربان بود که هر دو اونها را من یک جایه در زنا داشتم. من در شدم، خواستم که هر دویش را بکشم، لیک خدای کریم و رحیم به من صبر عطا کرد و من فکر کردم که از پشت 2 حرام شده مرا سود میکنند. احوال پدر و مادر پیرم چی میشود؟ بگوید که خدای کریم با 2 زناکار در قیامت چی جزا میدهد و بگوید که من با این قدر زندگی کرده‌ام دیوس شدم یا نه. در تاجیکستان ما مردان بسیارند که سیر زنهایشان را پنهان میکنند. از شما خواهش میکنم که این را در روز جمعه بگوید که من ثبت آواز شما را خریداری نمایم. با احترام، یک مخلص اشدی شما، در پناه اسناد خدا باشید. نه برادر عزیز، شما دیوس نیستید، ولی ببینین شخصانی که خانه حلال دارن، برادرای عزیز و گرامی، خانه حلال دارن، وقتی با مردهای بیگانه این زنهای اونها رفت آمد میکند، اینها از دیوس شدن میترسن که اگر من در نکاح خود زن داشته باشم که به غیر من با دیگر مردهای عشق ورزی کنن. یعنی من از جمله دیوس ها هستم که نماز و روزه من در پیش خدا قدری ندارد. ولی جای تأسف اینجا این است که همون شخصی که خانه همین آدم حرام میگرداند، او برای یک خانه را پاره کردن، یک خانه را از بین بردن، فرزندای او را موردی گویم عذاب و مشقت قرار دادن، خب بزم این قیامت و دوزخ این انسان تا چه اندازه وحشتناک بودن، چرا نمی ترسن؟ چرا همین را فکر نمی کنن؟ ای انسانی به انصاف، ادادرای عزیز، آخه شیطان دشمن آشکارای انسان است. شما شهوتاتون دارین، پیامبر گرامی گفتند اگر چند هر چی شهوتای شما طغیانگر باشد شما روزه گیرین، ولی به زنا دست نزنین. ولا تقربوا الزنا، خدا در قرآن ولا تزنوا نگفت، یعنی زنا نکنین، نه، به زنا نزدیک نشوید، به زنا نزدیک نشوید. حتی مثال ببین زنهایی که خانه حلال دارن، ما را تا چه اندازه همین انسانی که خانه همون را حرام کرده است آزی رو پرسش میگه من مسلمانم، من مؤمنم. اگر همون رازی تو گویی تو نه ایمان داری نه اسلام داری، گفت تا کجا میخیزه؟ برای همین دادر عزیز شما دیوس نیستین. شما خوب کردین که این زن از بالای خود دور کردین. کوشش کنین که همون فرزندا را در تربیه خودتان گیرین، زیرا که اون مادری که اگر دستی به زنا زد و به زنا مخته شد دیگه او به تربیه فرزندم نمیرسد، او دیگه پروای فرزندم ندارد. حتی برادرای عزیز، شوهر برای من آمد مراجعت کرد که بیگاهی شام است، کودک میده که اولی 1 ساله نیست، 1 ساله نیست، بچه میگه من در عصر هر وقت میگه در حالت خفتن می آمدم. این میگه چیکار شد؟ من در حالت عصر خانه آمدم. همون کودک 8 ماه در گهواره بستگی، زن درکش نیست. میگه وقتی که پرسان کردم دیگر کردم، بعضی از انسانهایی که در نزدیک من بودن گفتن که اگر گویم مقصد به زنت خبر نمیتی که ما گفتیم. گفتن نه ما نمیگویم، ما چیزی نمیگویم.
بعد از آن گفتن که فلان آدرس می روی، زن در همون جا است. ببینید 8 ماه 9 ماه کودک در داخل گهواره، زن در یک خانه قطعی 3-4 تا زن، 3-4 تا گویم یک بقه های حرام در همون خانه عشق ورزی دارند. تا چه اندازه را خانه حلال کودک در داخل گهواره. این بیرحمی ما را ببینید، این بی ایمانی ما را ببینید، این از خدا نترسیدن ما را ببینید. آخه ناکس تو یک دختری مثال قدی را و کوچه، مثال کوچه را افلاس میکردگی را که همه هم زنا های خیلی پی او گشتی. آخه خانه های حلاله که این بیچاره صاحب کودک، صاحب شوهر. برای همین شما دیوس نیستین. برای همین شما دیوس، شما وقت دیوس میشوین که اگر این گونه زن در نکاح شما باقی ماند، هم با شما گویم که همسر است، هم برای دیگران همسر است. اینجا در شما البته دیوس، همون دیوسی که میگوین، همون دیوس شما از جمله هم دیوس ها به حساب میروید. خب السلام علیکم بابای حاجی، ما یک مخلص شما. من از ناحیه یاوان سوخازی 2 می باشم. دردی من بسیار تین بوده است. من 5-6 سال بی فرزند هستم. کمی درباره فرزند می گفتید که دنیا در نظرم تاریک گشته است. شب و روز در سر جای نماز ذکر خدا می کنم و خلاص. در بین 5-6 سال دیگر آب چشمم از ریختن قاپ شد. دلم سیاه است. خب کی کجای رفتنم ناامید. خب یک ملا گفت که شیطان ناامید است، بنده با امید است. من به فرزند چیکار کنم؟ سر زنده به خواب برده نشود. در همین روز جمعه با همه جماعت دست به سوی خدا دعا طلب کنید که همین دولت مراد را یک فرزندی صالح دهد. خدایا به فرزندی در طاقت ندارم و نمیتوانم. دوست خداوند حاجی میرزا دعا کنید که من در نزد شما هستم. این برادر عزیزی ما خیر، خداوند صاحب فرزند سالم و صالح گرداند. و فرزند بسیار میوه دل است. فرزند میوه دل است. خدا در قرآن ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع و نقص من الاموال والانفس والثمرات، من شما را در میوه هاتون امتحان میکنم. امام شافعی میگه المراد من الثمرات، همین ثمراتی که خدا در قرآن گفته است مراد از میوه، المراد من الثمرات الولد، این مراد فرزند است میگه. یعنی خدا فرزند در قرآن همچون میوه دل یاد کرده است. خدا برای این برادر ما دولت مراد این میوه دل را نصیب روزی گرداند و فرزند خوب باشد، فرزند زیبا باشد، فرزند خوش اخلاق باشد، فرزند باشد که گفتی خدا و گفتی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اجرا کننده باشد و آینده در حق پدر مادر چی در دنیا و چی در آخرت دستگیر باشد. آمین یا رب العالمین. ولی برادرای عزیز و گرامی، کدام شما به فرزند ماندید شما غمگین نشوین. خدا در قرآن میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لله ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء الذکورا او یزوجوهم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما انه علیم قدیر. این پروردگار دانا و صاحب قدرت است. میگوید بعضی از شما را من دختر دادم، بعضی از شما را بچه دادم، بعضی از شما را دختر و بچه دادم و یجعل من یشاء عقیما، بعضی از شما را تماما زنهاتون نازاینده گردانیدم. یعنی خدا میگه من نازایندش گردانیدم تا وقتی که اگر باز همون اراده خدا نرود زن تو زایده نمیتواند. برای این همه این در ید قدرت الهی است. شما دعا کنید خدای مهربان ان شاء الله دعای شما را قبول میکند. حضرت شعیب و حضرت لوط علیه السلام فقط دختر داشتند، بچه نداشتند. حضرت ابراهیم علیه السلام فقط بچه داشت، دختر نداشت. محمد صلی الله علیه و سلم هم بچه داشت هم دختر داشت.
ولی حضرت عیسی علیه السلام، حضرت یحیی پیامبر تمام فرزند نداشتند. برای همین خداوند بزرگ است. شما دعا کنید خداوند برای شما فرزندای خوب می‌دهد. السلام علیکم داملای محترم، احتراماً خواهش میکنم با سوال من جواب گویید، به نهایت ضرور است. شما در یک موعظه‌تون که درباره دختران باکر صحبت میرفت چنین قید کرده بودید که اگر جوان پسر عیب جوان دختری را بپوشاند خداوند در قیامت عیبهاش را میپوشاند. بابای حاجی وقتی اخیر ما خود شاهد آن گشتیم که بعضا جوان دختران پس از 1 یا 2 روز خانه‌دار شوی با عیب نادختر بودنشان به خانه پدرشان برمیگردند. بابای حاجی جوان دختران ما نه آنقدر سواد کافی برای درک چنین فتوا دارند. خواهش ما این است که مسئله را بار دیگر روشن‌تر بیان سازید که جوان دختران ما از این راه بد دست کشند. با احترام مخلص شما. جمعه گذشته گفته بودم، من جمعه گذشته باز روشن‌تر درباره همین دخترهایی که اونها را شما در حالت دختر نه بلکه نادختر یافتید، دلیل حجتاش جمعه گذشته من برای شما بیان کردم. ولی این معنی را ندارد که سیر دخترها را پوشانیدن که فضل دارد پس دخترها نادختر شدن گیرند. این معنی را ندارد. و من در همون صحبتم قید کردم. برای همین دادر عزیز شما میتونید که پره در همونجا نگاه کنید، همه جوابش از اونجا میگیرید. خب السلام علیکم اکای داملا، ما از راه دور امروز به جمعه شما آمدیم. در یک سوال و جوابتان شما گفتید که زنها را راست نماز خوانند. داملای ما میگوید که حجت‌های آورده حاجی دلیل شده نمیتواند. حتی در یک معرکه کلان که زنها بسیار بودند از داملا زنها سوال کردند. گفت داملای ما گفت که نشسته نماز خوانید، چهله که پیشینی ها میخواندند. زنها گفتند که ما حاجی میرزا را کسیتش را گوش کردیم، او گفت که کسی نشسته خواند نماز خواندگیش نماز نیست. داملا گفت که حاجی میرزا شریعت نیست، وای هم خطا میکند. خب مثلا یک جمعه و چند جمعه کم از وقتش اینا گفته ایستادیم زنها نماز خوانند و نماز نشستنی بلکه راستا خوانند. این برادر عزیزی ما کسی باشد گفته است مقصد حجتایی که حاجی میرزا آورده است اونها حجت شدن نمیتونن و اونها گفتن که حاجی میرزا را گوش کردیم، زنها گفتن این خیلی میگرد گفته است حاجی میرزا شریعت چیدن نمیتواند. درست میگه آخه حاجی میرزا شریعت چیدن نمیتواند. تو هم شریعت نیستی، هیچ کدومی با شریعت شدن نمیتونی. ولی یک چیز دیگر است. همین من فکر میکنم که در زیر این غرضای شخصی است. اگر غرض باشد دادر عزیز، داملای عزیز، مولای محترم، غرض باشد، حسد باشد، بدبینی باشد، او را به شریعت آلوده نکن. زیرا که اگر وقتی که شما حسد داشته باشین، بدبینی داشته باشین، اول که فراموش نکنین که تعز من تشاء و تذل من تشاء. خدا میگه عزت میتونم کسی را میخوام، خار میکنم کسی را میخوام. عزت و خار در دست خداست. پس دیگر اینکه حسد و کینه وقتی که شما فتوایی که در زیر آیت قرآن است وقتی میگوین که وای نادرست گفت، شما معنایی را دارید که شما علیه قرآن علیه مبارزه برده ایستاده اید. شما خودتون درک نمیکنین، از بدی را، از بدبینی را، از بکیلی را درک نمیکنین، نمیدونین که مثال چی ها گفته ایستاده اید. ولی برادر عزیز و گرامی، دانسته دان که خداوند در قرآن حافظ علی الصلوات و الصلاة الوسطی و قوموا لله قانتین، صدق الله العظیم. سوره بقره آیت 238. برادر عزیز، واقع حجت من صدقه همون داملای میشم که حجت پرسد. و بله همه به حجت باید باشد، به حجت جایز نیست.
خدا در قرآن در سوره نساء آیت 59 چی میگوید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله و الرسول. ببین شما اگر در کدام مسئله که باز ماندین، کدام مسئله را نفهمیدین، رو به قرآن و حدیث بیارین. شما قرآن نظر کنین، حدیث نظر کنین، یعنی خدا و رسول چی گفته است. ولی پیشینی ها چگونه خواندن، این نشانه اون است که تو داملای عزیز، خدا داناست که من نمیدونم تو در پیش مردک درس گرفته یا در پیش زنک. این خیلی ممکن نیست. ما گفتن نمیتونیم که پیشینی ها، افسوس آخه پیشینی ها را کدام پیشینی ها کنی حجت می آوردی؟ کدام پیشینی ها؟ کدام داملا؟ خب داملا را حجت می آوردی، کدام نامشو نمی گرفتی؟ چه خیلی که من آیت قرآن نامش میگیرم، رقمش میگیرم، همون رو می آوردی. بعد از آن حجت می آوردی که مثال زن نشسته خواند با فلان آیت قرآن، با فلان حدیث پیامبر. ما صدقه تو بشودیم، ما قبول میکردیم. ولی فراموش نکن خدا و قوموا لله قانتین. ببین پروردگار وقتی که شما عبادت میکنید قوموا راستا نمازتا نخوانید. خدا اشاره دارد، خدا امر دارد که راستا نماز شد، چی زن چی مرد نماز شد راستا خواند. حضرت شما اگر داشته باشین خوب میشد سنن نسائی را، این جماعت که همش کتابای احادیث از صحیح بخاری، صحیح مسلم همش روایت کرده است. حضرت عمران ابن حسین نزد پیامبر آمدن، پیامبر گفتن که سل قائما، عمران گفت نماز تا راستا خوان. بعد میگه گفت که حبیب خدا آخی بیماری بواسیر دارم، گیمرایم. پیامبر گفت مادام که خیر راستا که نتانی و مثال گیمرای باشی، بواسیر داشته باشی، نشسته خوان. گفتن اگر نتانم چی؟ گفتن راست بکش نماز خوان. ببین از سل قائما، از راستا نماز خوان پیامبر سفارش داده گیا. اکو خیلی افسوس که تو فتوای نصب الرایه ولی من باوری دارم، من تحقیر نمیکنم به نام خدا. من اینقدر میگم که تو حالی نصب الرایه را نامش نشنیده. اگر همون کتاب داشته باشی همین را تا از داخل همونم یافته میتونی. همین حدیثی که الحال من از سنن نسائی که او کمتر نسائی باز زاییدم کردگی در این حدیث. برای همین برادرای عزیز و گرامی در این مسئله چقه نشوین. آیت قرآن حدیث رسول است. نماز باید راستا خوانده شود. شاید که پیشینی های ما گفتند ولی که شما نادرست فهمیدین. پیشینی های ما گفتند که نماز در داخل هواپیما سمالیات، در داخل پاییز، در بالای اسب، در بالای خر، در حالت مریض باشی یا نماز نافله باشی نشسته خواندن بگیر. توی را گرفتی به فرض عراره کردی. پیشینی ما این تا گفتن، کتابهای ما این تا گفتن. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در کتاب دارد فقه الاسلام و ادلته، صاحب او وهبه زهیلی است و حضرت میگه که حتی انسان همین قوت یک تکبیر داشته باشه، یعنی الله اکبر بگه و همین دیگه پاش قوت نکنه، همون تکبیر راستا بگه و بعد بشینه نماز کنه. ببینید فقه الاسلام و ادلته درباره باب قیام. حضرت امام ابو حنیفه میگه یک رکعت اگر قوت داشته باشه، نماز 4 رکعت باشد، یک رکعت راستا خونه، 3 تا نشسته کنه. حتی ببینین در کتاب‌های فرض عین میگه تکیه بر دیوار اجازت نیست. تکیه کردن بر دیوار یا با ستون نماز مکروه میکنه. مثلا تکیه نکن، راست ایستاده کن. همین دلیل این فرض عین ببین دیگه بالا نره. السلام علیکم. کی حاجی مرزا که فخر ما هستی. همین سوره بسم الله الذی لا یضر مع اسم شیء فی الارض ولا فی السماء و هو السمیع العلیم، این سوره رو میگن بعد بامداد و شام خوانید، بسیار خوب است.
و این سوره اللهم اغفر لی وارحمنی واهدینی عافینی وارزقنی، این سوره را میگویند که همه وقت تکرار کنی سه رزق میشوی. التماس دامنای عزیز اینها را به ما پرتر فهمون. اینها سوره نیستند بلکه اینها دعا هستند. از این خاطر البته درست است، این هم تلفظش هم نوشتش همش راست است. اینا با حدیث های پیغمبر خدا وارد شدند. کدام شما اگر اینها را خواندین استفاده کردین، آن چیزی که گفتی همش حقیقت دارد. السلام علیکم حاجی داملا، آیا اخته کردن حیوان جایز است؟ اخته کردن حیوان نزد حضرت امام ابو حنیفه ما و شما به پرگی جایز است. فقط نزد حضرت امام مالک اخته کردن اسب را اجازت نمیدهد، زیرا میگوید قوت اسب کم می شود و نسل او کم می شود. دیگر نزد هر چهار این ائمه اربعه، نزد یعنی 4 مذهب، اخته کردن حیوان به طریق اولاد جایز است. یگان غلط و یگان خطای ندارد. حتی که میگوید که حیوانی که اخته می شود، حضرت امام ابو حنیفه میگوید وای گوشتش 3 روغن می شود و گوشتش با لذت می شود. یعنی همه حیوان برای انسان است. اخته کردن او در نظر ما و شما یگان کار قبیح نتاورد، زیرا همون حیوان های هستند، همه اونا را خدا برای ما آفریده است. اختشان میکنیم، میده میکشیمشان، کلان میکشیمشان، این برای ما و شما هستند. همه اون نعمتی هست که خداوند برای ما و شما آنها را خلق کردگی هست. حتی امروز ببین برای مردم دهقان همون اخته کردن همون بقه هایی که هسته چقدر یک خاصیتی خوبی آورده است که بجای همین تکنیک های زیر زمان کار داده است. اگر او را اخته نکنن او هیچ وقت در دهقان خدمت نمیکنه. السلام علیکم اکای داملا، زن حامله دار وقتی که سر فرزند می رود یعنی وفات میکند، جایز است که کودک را از شکمش بریده گیریم؟ رحمت خدا بر شما. جایز است. وقتی که اگر میبینید که زن حامله دار از دنیا میگذرد، در حال شما میتوانید که شکم او را پاره کنین. البته برای این با متخصصا لازم است. پاره میکنن و کودک از شکم او میگیرند. در بعضی روایت ها میآیند که حضرت امام ابو حنیفه را پرسیدند ای امام، آیا یگان فتوای دادی که در او پشیمان شده باشی؟ حضرت گفتم بله، یک فتوا دادگی هستم، لکن عاقبت همون فتوا را نمیدانم که چی شد. گفتن چی فتوا دادی؟ گفت بار یک شخص پرسید که یک زن حامله دار است، آیا اجازت میدهی که در حالت فوت او ما شکم او را پاره کنیم این فرزند گیریم؟ گفت بله. گفتن حضرت امام گفتن بله، شکم او را پاره کنیم فرزند گیریم. در همان گفت من در حیرت ماندم که حال همون طفل و حال همون مادر چی شد. این فرزند، این جوانی که میگه سوال کرد، گفتند امام گفتند این شبهه را از دلتان دور کنید که همون جوان من هستم که با فتوای شما از شکم مادر من صحت و سلامت برآمدم. یعنی مادر من در حالت نزع جان بود، از دنیا گذشت، مرا پاره کردن، از شکم او گرفتند. امروز یکی از عالم‌های برجسته هستند. السلام علیکم داملای عزیز، من یک خواهر اسلامی شما هستم. یک سوال دارم، آیا برای شوهر از رنگ و بار حاضر زمان استفاده کنی جایز است؟ یعنی کسمتیکا. یعنی یک خواهر اسلامی سوال کرده است که از کسمتیکای حاضر زمان بگیم، از همین داروهایی که لبها ده میشکند، چهره هاشون ده میشکند، برای شوهرها استفاده کنیم جایز است یا نه؟ جایز است. اگر برای شوهر هر رنگ باری که زن خودش را میدهد، آرا و تارایی که میکند برای در دل شوهرش جایگیر شود، برای محبت شوهر برای او زیادتر شود، خب برای اون که شهوتی مثال مرد کشاده شود، هر رنگ باری که میکند اجازت است. لیکن من به این خواهرای عزیز و به تمام آن زنهایی که از ما و شماست توصیه ما چی هست؟ من میخواهم که در جای کسمتیکا اخلاق خوب حمیده داشته باشند. در جای کسمتیکا احترام شوهر را به جا بیارند. در جای کسمتیکا وقتی که شوهر پاشه در همون پاگای خانه که مان، با یک چهره خندان، با یک قوقهای کشاده او شوهرها را پیشواز بگیرند. این بهترین رنگ بار است. باور که همین زنها هم به خود یک سیر دارند، مردها هم سیرشان همین است که وقتی زن او را پیشواز میگیرد، وقتی زن با او مهربانی میکند، این در دل شوهر البته به البته مهر بگیم دوستی نسبت همون زن خودش پیدا میشود. از این خاطر بهترین کسمتیکا، بهترین رنگ بار این است که شوهرها را احترام کنند.
باور کنین همین کسمتیک حاضر زمان همش خیمیه هست، چی در همون چهرهش میمالد، چی در لبهاش میمالد، عاقبت باید زلال میدهد. امروز همون زنهای پیرانسالی که در جوانی استفاده کردن، اگر شما اهمیت داده باشین، چهره های همونها دیگرگون هست، چهره های همونها دیگرگون است. من از تمام خواهرها التماس دارم که چهره ها را به آب طهارت نورانی کنین، چهره ها را به نمازهای شب نورانی کنین، پیشانی را در زمین بمان، در شب در ساعتی 3 و 4 خیز به سوی خدای خودت زاره و تولا که در حق شوهر دعا که انشاءالله در چهره تو چی در دنیا و چی در آخرت یک نور روشن می شود که تمام این کسمتیکه های دنیایی همه چی هستند عاجز هستند. السلام علیکم بابای داملا، آیا همین شعری من ایجاد کردم درست است برای بینمازان؟ یک برادر برای بینمازان هرچی بگن کم است، یک شعر ایجاد کرده است. اگر چنده که رحمت خدا به این برادر ایجاد کردن، در وزن کم شعرها وزن ندارن، لیکن معنای خیلی خوب دارن، معناش پر ره است. حیف آن نوری که در شماست سجده الله نکرد، حیف آن دست و پایی که در شماست گفتار الله نکرد، حیف آن جسمی که در شماست راه حق را طی نکرد، حیف آن چشمان نرگسین تو که دیدار الله نکرد. یعنی معناهای خیلی کلانی دارد، لیکن وزنها ندارد شعر، وزن در کار برای شعر. من یک شعر از جنونی در همین تمثیل به شما میخوانم که گوش اندازین چگونه حضرت ها ایجاد میکردن. لیکن اولی اگر شاعریش باشد خیلی خوب است، خیلی خوب است، آینده انشاءالله نیک میشود. دلی به عشق او بادا کفیده. حضرت جنونی میگوید همین مسلمانی که در دلش عشق خدا نداشته باشد بادا کفیده، خدا این دل کفانده بگرداند. دلی به عشق او بادا کفیده، زبان به ذکر او بادا کشیده، نریزد آب دیده کور بهتر، تنی به طاعتش رنجور بهتر. اگر مسلمانی که در چشم او آب چشم نباشد، از قیامت نترسد، از گور نترسد، نریزد آب دیده کور بهتر، برای این همون کور بودن بهتر بود. نریزد آب دیده کور بهتر، تنی به طاعتش رنجور بهتر. تنی که طاعت نداشته باشد، عبادت نداشته باشد، فقط به کار دنیا مشغول باشد، این خیل بدن گفتن حضرت فلج بدنش بهتر است. بود بر مرده غافل کفن حیف، به حلق کشته دنیا رسن حیف. دنیا انسانی که از دنیا غافل میگذرد برای او کفن حیف میکنه. انسانی که از دنیا فقط برای همین طله و تاراج دنیا گذشت، او رشته همین دنیایی را میگد حیف میکنه. این حضرت هم مثل همین شعر ایجاد کردن، لیکن خیلی خوب است. برای بینمازا این البته کم است. حاجی داملای محترم، من اول از شما عذر پرسیده میگویم که زن شوهر خود را به دین اسلام درآورد، یعنی نماز را یاد دهد. درست است یا نه؟ داملا از شما یک کف دعای نیک طلب دارم، خدا شما را نگاه بدارد. یعنی زنی که اگر شوهرش نماز خوان میکند درست است یا نه؟ البته درست است. این خیلی نادر است که زنی که شوهرش نماز خوان میکند، خیلی نادر است. خوش به حال همون خواهر، خوش به حال همون زنی که برای اصلاح شوهرش حرکت میکند، برای با دیانت کردن شوهرش حرکت میکند. خوش به حال این زنی که البته این عمل انجام میدهد. البته درست است. یک سوال دیگر کردن، آیا اگر شوهری که زنش تعلیم قرآن میکند باز با او زندگی کردن درست است؟ البته درست است. این وظیفه شماست، وظیفه شماست که زن شما قرآن خوان کنین، زن از علم اسلام آگاه کنین. این وظیفه تون است. او حکم شاگردی را نمیگیرد، او تا همون مردن شد او زن شماست.
شاگرد شما هم که باشد غلط هم ندارد، هیچ یگان جای غلطی نیست. السلام علیکم بابای حاجی، به سوال من جواب دهید. تسبیح ها را در دیده ها میمالند، چی معنی دارد؟ دویم، زن در دنیا 2 3 4 شوهر میکند، در جنت همراه کدامش میباشد؟ انا زنهایی که در دنیا 2 شوهر میکنند 3 شوهر میکنند، از پیغمبر خدا پرسیدند این سوال. حضرت گفتند که با شوهر آخرش در جنت است. کدام شوهری که با او در آخر حیاتش یک جا بود با همراهی او در جنت است. در بعضی روایت ها می آید که کدام شوهری که خوش اخلاق بود این زن همراه او هست. ابی دردا میگوید وقتی که از دنیا گذشتن با شوهر خود با زن خود گفتن که شوهر نکن اگر تو بخواهی که در جنت همراه من باشی. این مطلب از این سخن ابی دردا هم این است که زن با آخران شوهر خود در جنت است. و تسبیح را در دیده ها مالیدن، اینها یعنی کاری غلط خطا هم بگیم خطا نمیکنیم. تسبیح گردانیدن ثواب، تسبیح گردانین. از گپ بیهوده همون سبحان الله شما میگوین هزارها بار بهتر است، لیکن بعد تمام کردن اونها را بوسه کردن در دیده ها مالیدن اینش غلط است، گناه است. فقط شما قرآن در دیدتان مالید، فقط شما قرآن بوسه کنید. و یک سنگ است، آیا بوسیدن چی لازم است؟ برعکس در فتواها میگن قبر، حتی قبر پدر که یک قبر خیلی محترم است، همون قبر بوسه کردن حرام است که وای از خاک عبارت است. وقتی که میگه حضرت عمر طواف خانه کعبه میکردن، همون نزد سوراخی آمدن جایی که حجر الاسود ایستادگی هست و همون حجر الاسود گرفتن و بوسه کردن و گفتن قسم به خدا ای حجر الاسود، من دیدم که پیغمبر تو را بوسه کرد و الا من تو را بوسه نمیکردم، تو یک سنگی هستی، از دستی تو هیچی نمی آید. السلام علیکم آبای داملا، همین سوال ما رو با پررگی جواب بده. من بسیار در نماز غلط میکنم، اگر پس بخوانم، اگر نماز را کمکک بلند بخوانم خطا نمیکنم. یعنی نماز بلند خوانم غلط نمیکنم، پس بخوانم غلط میکنم. من دخترک هستم، میگن آواز دخترک سطر هست، من چی کار کنم؟ باز یک سوال دیگر. بابای داملا من میخواهم که جنازه را پیش از نماز بخوانیم، برای آنی که بسیاری کسها در نماز جنازه اشتراک نمیکنند. خداوند این خواهر باز توفیقش زیاده بگرداند. یعنی همه وقت باید که جنازه های ما بعد نماز شوند، زیرا پیش از نماز جمعه وقتی ما جنازه میکنیم اکثر مردم جمعه را میپرتویند، از پس نماز جنازه میشوند. اینجا ده همشان گناهگار میشوند، زیرا فرض عین ماندگی مثال از پی یک فرض کفایه میشوند. باید که جنازه البته به البته چی شود؟ بعد نماز شود. و سوالی که دادن آواز دخترک سطر هست، این غلط است. آواز دخترک سطر نیست. آواز دخترک سطر است در وقتی که در نزدش مردهای باشند که مثال محرم این نباشند، مردهای بیگانه باشند، این حالت در آواز زن سطر میگن. لیکن در نماز همه شما چی زن و چی مرد می توانیم 5 وقته نماز کدامش نباشد، چی بامداد چی پیشین. گفتی عباره مختصر که والمنفرد خیرت این ادا، آدمی طاقت گذار حق دارد خواب پس میخواند خواب بلند. اگرچه نماز پیشین باید پس خوانده شود، عصر پس خوانده شود. اینها فقط برای امام هستند، برای آدمی طاقت گذار نیست. برای آدمی طاقت گذار میتونی با تمام آواز در خانت بخوان، چی پیشین باشد چی عصر باشد. نمازهای بلند میتونیم پس بخوانیم، بلند یعنی اختیار شما هست اگر طاقت گذار باشین. این بلند خواندن و پس خواندن فقط برای همون خطیب است، برای ملا است، برای امام است، برای شما نیست. همه تون میتونیم بلند میخوانیم پس میخوانیم، این حق شما هست اگر در خانه نماز ده تنها گذار باشین. السلام علیکم داملای محترم حاجی مرزا، بعد از سلام خواهش میکنم که به این 2 سوال من جواب بدهید. در ماه سفر لباس در تنت اگر بسوزد پوشیدن وی باز درست است یا نه؟ در ماه سفر نکاح کردن یا که توی کردن، یا زن اگر حامله دار شود، یا زنی که سری فرزند رود، با احترام یکی از مخلصان شما. ما اینقدر از ماه سفر میترسیم، اینقدر از خدا نمیترسیم. تمام در مردم ما و شما همون جاهلیت دوره عرب ها پیدا شده است.
در دوره‌های جاهلیت هم کتاب تاریخ عرب‌ها را خواندم، تماشا کردم، اونها هم برای اونها روز نامبارک روز چهارشنبه بوده است. انا همون اثر جاهلیتی اونها در ما و شما تاثیر کرده است. امروز بیماری را وقتی میگو روز چهارشنبه خبر گیرم میگن نره که کسلش زیاد میشود. ببین این یک جاهلیت است، حالان که پیغمبر ما و شما میگه العائد فی المریض یمشی فی مخرفة الجنه، کسی که اگر بیمار خبرگیری میرود قدمهای او در باغ از باغهای جنت قدم زده ایستاده است. ببین ما و شما را محروم میکنن از فیض همون جنت، از همون داخل جنت ما و شما را این جاهلیت محروم میکنه. نمیگذارد که شاید که من همون روز چهارشنبه بیکار باشم خلاص. یا حضرت عایشه صدیقه میگوید که در دوره‌های جاهلیت ماه شوال بسیار ماه نامبارک بود برای مردم عرب، حالان که پیغمبر مرا در ماه شوال نکاح کرده گرفت. این عایشه صدیقه میگوید. یا جاهلیت ما و شما این گونه بود که یک چغز اگر در بالای یک درخت می نشست میگفتیم از همین خانه یک کس وفات میکنه، یا همین خانه ویران میشد برای که چغز در بالای خانه نشست. حالا که خدای ما و شما و ما اصاب من مصیبت الا باذن الله، ای بندگان من خاطر شما جمع باشد، از هیچ چیز نترسین، هر بلا و مصیبتی که بر سر شما می آید همش از نزد من به اجازت من می آید، شما از اینها نترسید. ماه سفر هم از طفیل اینهاست. ماه سفر یک ماه پرخیر، یک ماه پربرکات. فقط پیغمبر خدا را وفاتش در این ماه سفر است. برای این در این ماه، هر ماه برای ما و شما ماه مبارک است. از ماه سفر نترسید. حتی پیغمبر لا عدو ولا طیرة ولا هامة ولا سفر فی الاسلام، ببین در اسلام ما از پرنده ها نترسین. گفت در اسلام از ماه سفر نترسین، هیچ چی بلا ندارد، هیچ مشقتی ندارد. برای همین لباسی که در ماه سفر می سوزد پوشیدن او باکی ندارد، پوشیدن بگیر. یا توی کردن در ماه سفر، اگر همین تویهای سیرخراجات و همین تویهایی که پر از حرام کرده های خدا هست در ماه سفر نه، در تمام کل سال برای ما و شما نادرست است. ماه سفر خالی نه. یکی خوش به حال همون پیشوای ما و شما که بیچاره البته مانده شدند از حساب همین خراجات اسراف ها و عمل های نادرکار همین مردم که مانده شدند، بعد گفتن که همین ماه سفر در توی کردن درست نیست. شکر که از همین ماه سفر حاضر می ترسن، از خدا نه. السلام علیکم دامنای محترم، از شما خواهش میکنم که با سوال من جواب گردانید. پدر و مادر حضرت امام اعظم کی بود؟ اینا را ما گفتیم گذاشتیم. از آینه نیلگون نماز بامداد یا پیشین و غیر نمازگزاری را میخوانند. از قفا اینها نماز خواندن درست است یا نه؟ درست نیست. از بالای تلویزیون وقتی که شما یک نماز میبینین و با آنها اقتدا میکنین، نماز شما فاسد است، نماز شما درست نمیشود. السلام علیکم استاد شیرین زبانم اکای حاجی میرزا، من از شما خواهش میکنم که قرآن ختم کرده مرا در حق گذشتگانم ببخشید. از شما خواهش میکنم که درباره امام حسین با ما صحبت میکردید، با احترام یکی از مخلصان دائمی شما. ان شاء الله به نزد من بیا، بعد میبخشیمش در حق من اولاد اجداد. حالا که حق بخشیدن خود داری، ختمش کردی، 3 بار دیگه سوره اخلاص بخوان، در حق تمام گذشتگانت همان ختم کردگی تا ببخش، ان شاء الله ثواب میگیری. السلام علیکم داملای شیرین سخن. این سوالش. درود و رحمت خدا بر شما و خانواده شما. من یک سوال دارم، میخواهم جواب پره گیرم. آیا دلیل هایی که دو سوالی هستن که خیلی وقت زیاده میگیرن و میخواهم همین سوال آخران جواب میگردانم. شما در چندین کسیته های خود توی کردن را منع کردید، رقص و بازی موسیقی، حتی گوش کردن را هم، و در کسیت 40 باز اجازت داده موسیقی را. این را با ما پورا فهمانید، زیرا پیروی شما هستیم. التماس با جمعه های نزدیک جواب گردونید. یک گروه مخلصان شما. یعنی توی کردن، من کردن من
این فتوای من نیست. اون چیزی که میگیم از حدیث میگیم، اون چیزی که میگیم از اجتهاد فقهای ما و شما هستند. معرکه هایی که سرخراجات باشد به طریق اولا کردنشان حرام است. اگرچه در اسلام ما و شما پیغمبر میگوید شما توی کنید، یعنی در اسلام هم توی کردن جای غلط نیست. باید در توی پیغمبری خدا از مرده فرق داشته باشد، با آواز دف فرق داشته باشد. یعنی زنها با همراهی زنها چیکار کنن؟ همون خرسندی خودشان انجام دهند، نه به طریق امروزه، نه به طریق حاضره. اگر با طریق حاضره ای که هست، نه یک من بلکه تمام داملاهای همین جمهوری را اگر سوال کنین، تمام کتابهای خدا را اگر شما پرسان کنین، شما در این معرکه هاتون گناهگار میشوید. زیرا که اولا معرکه های شما سرخراجات است، خراجات های خیلی زیاد دارین که اکثر شما قرضدار هستین. از حساب معرکه هاتون شما قرضدار میمانید. یکمش. دویم که خواهر و مادر و از ما و شما با مردهای بیگانه در یک موضع رقص بازی میکنند که اینها هم از روی نگاه اسلام البته غلط است و گناه است، این جای پوشیدش نیست. و گوش کردن موسیقی، اگر موسیقی باشد، شعر باشد که از او تربیه باشد، از او آداب گرفتن باشد، درست است. لیکن شعر باشد که از او هیچ تربیه حاصل نمی شود، موسیقی هست که از او هیچ چیز حل نمی شود. یعنی یگان آبادی جمعیت، آبادی اسلام، آبادی همون فرزندها نمی شود و یا گوش کردن البته غلط است. خدا در قرآن چی میگوید؟ این السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنه مسئول. این گوش ها و چشم ها و دست ها و همه اعضای شما در نزد خدا مسئول هستند، جوابگر هستند. برای همین ما هم غمخواری ما چی هست؟ توی هاتون کم خراجات کنید. شرط نیست که یک سراینده را شما در $500 میارین، در $400 میارین. در یک طربخانه برای یک آدم رقاصه $200 جدا کردن، همگی نیم ساعت رقص میکرده است. $200. همین کفران نعمت نیست؟ برای $200 را به دست آوردن چند قدر مهنت در کار، چند قدر مشقت در کار. این ما در دوشنبه در یک طربخانه آوازش آمد که $200 همگی نیم ساعت رقص میکرده است. خیلی رقاصه مشهور بوده است. اینا کار ما مثال مسلمان ها و اینا کار ما پیروای امام ابو حنیفه. آیا امام ابو حنیفه هم چنان کرده بود؟ تا حد امکان امروز اگر چند بعضی از دامله ها بیچاره اتفاق شدن که در روز همون رقص بازیشون نکنن، یعنی جدا جدا در روز کنن لیکن در شب نکنن، گفتن که از همه فسادی ها همون شبها اجرا می شود. خداوند عاقبت همه ما و شما را به خیر بگرداند، مراد و مطلوب های همه ما و شما را خدای مهربان حاصل بگرداند و از جمیع آفت ها و بلاها خدای مهربان ما و شما را در حفظ و امانش نگه بدارد. شیر اسب حلال است. حتی در یک فتوای دارم به نام زیور جنتی، در همون زیور جنتی میگوید که شیر اسب حلال است، حتی که اگر اسب از دنیا هم گذشت بگیم هلاک شد، فوتید، در حالت همون فوتیدگیش هم که اگر در همون پیستان و شیر هم داشته باشد، شیر او را گرفته استفاده کنین، حلال است. و اگر گاو هم که از دنیا گذشت هلاک شد، در پیستان و شیر باشد، شیر او را جوشیده گیرین، شیر وای حلال است. در همین زیور جنتی فتوا هست. اگر کفن و قبر را بر وقت‌تر پیش از مرگ تیار کنی می شود یا نه؟ کفنش درست است میگوید همین صاحب همین فتوا، پیشکی کفن تیار کردن جایز، لیکن قبر پیشکی کندنش ناجایز میگوید، مکروه است میگوید. السلام علیکم داملای عزیز، حاجی مرزا
از شما خواهش دارم که اگر زنی که فرزندش از دنیا گذشته است در مابین عصر و شام یگان چیز بخورد درست است یا نه؟ از آن جمله آب. با سوال ما التماس جواب گردانید. ما یک گروه مادران شما هستیم. اصلا همین فتوا هم از حساب همین زنها گوییم که منتشر می شود و بسیاری جوانها و مردهایی که علم ندارند آن چیزی که همون زنهاشان میگوید الکی اونها قبول میسازند. حالان که هر یک فتوایی را که شما میشنوید باید که آمده از عالم ها پرسید، یا همان زنی که برای شما یگان فتوایی را میگوید آیا یگان دلیل دارد یا ندارد. بین عصر و شام خوردن هیچ ضللی ندارد. در بین عصر و شام شما هر طعامی نباشد، چه آب باشد، چگونه چی طعامی نباشد از حلال کرده های پروردگار، همش برای شما درست از خوردن گیرید، هیچ زیان و ضللی ندارد. این مسئله و این فتوایی را که امروز میگویند کودک میده‌ای که اگر از خاندان ما و شما گذشته باشد اگر در بین عصر و شام ما و شما آب نوشیم این کودک را از خوردن حوض کوثر منع میسازند، این بالکل دروغ است. این تماما یگان اساس علمی ندارد. اینا تماما یگان پایه ندارند. حالا آنکه خداوند وقتی از ما و شما طفل از دنیا میگذرد وی چنان یک مرتبه بلند دارد که روز قیامت باز شفاعت کننده در حق پدر و مادر می شود. چگونه این گونه فرزند نمیگذارند که از حوض کوثر و آب نوشد؟ برای طفلایی که خوردن نابالغ از دنیا گذشتن تمام جنت در اختیارشان است. هر جایی که میخواهند سیاحت میکنند، هر جایی که میخواهند خواب میکنند، هر نعمتی که در جنت وجود دارد برای این طفل ها چی است؟ روا است و خوردنش. برای همین یعنی این هیچ اساسی ندارد. بین عصر شام هر طعامی نباشد، چی آب باشد، چی گویم شوربا باشد، چی غیر این چیزی نباشد خوردنش جایز است. یعنی برای این میگوید نادرست است که اگر مادامی که نماز ما و شما نخوانده باشد، یعنی وقت تنگ است و وقتی نماز اگر ما از پی طعام خوری شویم شاید که عصر فوت شود، این حالت ده ما و شما عصر میخوانیم بعد خوراک میخوریم. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، من یک سوال دارم. من یک دختری را با ستر با حیا کردم و میخواهم که او را با نکاح خود درآورم. آدمان میگویند که به جای پیر حساب میخورد. شما یک روشنی اندازید. مخلص اشدی شما از کاریز. در حق ما یک دعای خیر کنید. خدای مهربان شما را باز غیرت اسلامی تان زیاده کند که این گونه دخترهایی که از ما و شما هستند و با دلالت شما آنها صاحب ستر شوند، صاحب حیا شوند. خوش به حال همه اون برادران و مادران و پدرانی که برای دخترهاشون با حیا کردن سعی و کوشش دارند. این پیر شما حساب نمیخوره. اگر گویم پیر شما هم که حساب خوره و بیگانه باشد نکاح وی درست است، باکی ندارد. اگر برای شما شوهرهای مثال شوهرهای هستند که خودشان بی سوادن و زنهاشان عالمه هستند، یعنی زنهاشان قرآن خوان هستند، زنهاشان مسئله خوانند، زنهاشان حدیث میخوانند، اگر همون شوهرهاشان هم که تعلیم دهند و یا ثواب میگیرند، این معنای را ندارد که در این بین نکاح او بریده میشود یا اینکه این زن مثال گویم که پیر شوهرش به حساب خورد و دیگر شوهر دست این زن قپیده نتاند. نه، دیگر اینا اساس ندارند. برعکس باش ثوابش در همین است و تعلیم کردن میگیرد.
این ثواب گویم زن ثواب میگیرد، شوهر هم ثواب میگیرد و در زندگی اینها هیچ نقصی پیدا نمی شود. بگذار وای پیری وای هم باشد لیکن زن این مرد به حساب می رود. اگر تمام علم اسلام هم به شوهر تعلیم هم که کند تا حال حق شوهر ادا کردگی نیست. تا حال شوهر همون شوهری است که الله الرجال قوامون علی النساء خواند. مرد اگر چنده که از زن تمام علم هم که اگر آموخته باشد، این مرد خداوند رئیس خانه خواندگی هست. این همان رئیس است، این همان حق را دارد که حبیب خدا گفتند این اعظم الناس حقا علی المرأة زوجها. بزرگترین حق بالای زنها حق پدر و مادرش نه بلکه حق شوهرش نیست. برای همین درست از زندگی تان دوام دادن گیرین، هیچ باکی ندارد. اگر کدام دختری را که شما با ساتر کنین، با حیا کنین و خودتان نکاح کده گیرین، خوش به حالتان درست است، صحیح است، هیچ زلالی ندارد. مکتوب ها را خیلی مختصر نویسید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاجی میرزا، من یک چند سوال دارم و میخواهم که فوراً بر من جواب گویید. من از سال 1993 این جانب نماز میخوانم ولی سوره های دراز را نمیدانم. حضرت الحمد، قل هو الله، تبت، انا اعطینا، لیلاف، قل اعوذ را میدانم و خلاص. برادرای عزیز، پیش از آن که تمام نخوانم، این سوره ها الحمد نام ندارم. این سوره سوره فاتحه هست، سوره اخلاص است، سوره مسد است، سوره کوثر است، سوره قریش است، سوره فلق است، سوره ناس است. شما نامهای سوره را از یاد کنین. آخه همه گپ یاد گرفتین. یکدیگرتون تهمت کرده میتونین، یکدیگرتون غیبت کرده میتونین، یکدیگرتون دشنام داده میتونین، خبرهای دروغ از تمام مکان گرفته میتونین. پس همین چی است که مثال سوره الحمد نه بلکه سوره فاتحه، سوره قل هو الله نه بلکه سوره اخلاص، سوره تبت نه بلکه سوره مسد، سوره قل اعوذ نه بلکه سوره فلق یا سوره ناس، سوره لیلاف نه بلکه سوره قریش. اینا هر کدامش نام داره و شما این نام ها را دانید. خلاص، چون که میخوانم در یادم نمی ایستد آیا با این سوره های نام برده شده نماز خوانم روا هست یا نه. بلکه البته روا هست. اینقدر سوره ای که شما نام گرفتین با طریق اولا نماز خواندن درست است. دویم، شما گویید که با کدام مبلغ حج رفتن رواست؟ با همان مبلغی که از راه حلال به دست شما آمده است. همان پولی که اگر از طریق حلال به دست شما آمده رسیده است، با همان مبلغ اگر شما حج کنید، اون حج در نزد خدا قبول است. و الا حدیث صحیح پیغمبر وجود دارد، هر حجی که اگر شما از پول حرام ادا میکنین، شما ثواب حج یافتگی نیستین، فقط حج از گردن شما ساقط شد، لیکن از ثوابش چیزی برای شما رسیدگی نیست. سوم، برای پدر به سر گور فرزند بعد دیدن روزای اول خاکسلام رفتن ممکن است یا نه؟ البته به البته. امروز پدرها فرزنداشون از دنیا میگذرد، زنهاشون یا مادرهاشون میگن که به سر قبر فرزندت نرو، حالا که پدر خودش حق دارد که همان فرزند در گور خودش گذارد، باید با دستهای خودش برده در همون لحد جاش کند. تو از پی فرزندت نرو. برای چی نرو؟ برای که مرده در خانه زیاد می شود. اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون. الله میگوید وقتی اجل شما که آمد، کسی اجل 1 ساعت پیش و 1 ساعت پس کردن نمیتواند. این اجل
وقتی است، ساعتی است که پروردگار برای ما مهلتش کرده است، الکی معینش کرده است. دیگر ما نزد فرزندمان رویم نرویم، در نصیب فرزند ما و شما کدام ساعتی که باشد خداوند جان وی میگیرد. جوانای عزیز، اگر از شما فرزند گذشت با دست خودتان برداشته قبرستان برید، در قبر خودتان جای کنید. خاک سلام است، چیزی نباشد، شما گورستان روین، در حق مرده ها دعا کنین و از این جمعیت گورستان عبرت گیرین. چرا اینقدر در مسجد، مدرسه امر معروف و گفته های نیک گفته می شود؟ در بین آدمان مهر و محبت، خصلت نیک، خب رفت و آی، خبرگیری بیمار، برادری، پدر و فرزندی، همسایگی نیست. چرا این طور؟ پیشتره این خیل نبود که عیب در چیست؟ اینقدر امر معروف، اینقدر پند و نصیحت، درهای مدرسه همه کشاده، مسجدها همه کشاده، عالمها همه در موعظه. چرا مهر و محبت پیدا نمی شود؟ چرا برادری نیست؟ چرا فرزندها پدرها را احترام نمی کنند؟ چرا پدرها نسبت فرزندها رحم و شفقت ندارند؟ چرا این گونه هست؟ این برادر از ما سوال کردند. اولا من اینا گفتنی هستم که خداوند در قرآن میفرماید یا ایها الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. خطاب بر تمام همون واعظها دارد، عالمها و پیشواها دارد. چرا خود میگویید لیکن خود عمل نمیکنید؟ زمانی که شما میدانید و نمیکنید، در نزد پروردگارتان عذاب و غضب خیلی زیاد منتظر شما هست. امروز در اصل بعضی همون پیشواهایی داریم که موعظه میکنن، مردم هم میفهمانند، لیکن خودشان عمل نمیکنن. گفتی همون حضرت مولوی واعظان جلوه در محراب و منبر میکنن، چون به خلوت میروند آن کار دیگر میکنند. تا زمانی که اگر واعظ خودش، پیشوا و ایشان و شیخ ملا خودش اگر در گفته های پروردگار عمل کننده نباشند، سخن اونها در مردم هیچ تأثیر نمی کند، در مردم هیچ تأثیر پیدا نمی کند. تا زمانی که اگر خود پیشواها اصلاح نشود، تا خود پیشواها آن چیزی را که به مردم میرسانند خودشان اگر عمل نکنند. دوم این که برادرای عزیز، امروز دعوت گویم چگونه این برادر گفته است، مدرسه ها و دیگرهایی که کشاده هستند فقط موعظه و فقط مردم به مهر و محبت و فرزندها را برای احترام پدر خواندن فقط بر ذمه عالم ها نیست، بلکه بر ذمه همه شما هست. اگر شما همگی در پهلوی عالم ها ایستاده مثل اینها اگر دعوت کنین، انشاءالله در بین ما و شما بهبودی پیدا می شود. لیکن افسوس که امروز بعض ما و شما دستگیری میکنیم، اکثریت ما دستگیری نمیکنیم. میبینیم در خاندان حتی که ما و شما همون زن و فرزند خودمان تربیه نمیکنیم. از کجا با یک نفر، با 10 نفر، با 100 نفر این جامعه کلان اصلاح کرده نمی شود. امروز فقط اتفاقی همه شما باید آن چیزی را که شما اینجا میشنوین، اینا باید نکته به نکته، کلمه به کلمه باید در خاندانتان برده رسانید. باید شما سختگیری در خاندان داشته باشید. این حالت انشاءالله بهبودی می شود. شما میگویید که من را وصف نکنید.
انسانها را یکی به خاطر وظیفه و منصبشان، دیگری به خاطر داراییشان. شما با این دو خصلت خاص نیستید. وصف شما درجه سیوم، یعنی شما را عامه مردم از روی گفتارهای نیکتان، خلق و اطوار خوب و حمیده اتان، شخصی نیک آن است که عامه خلق یعنی خلق عادی او را وصف کند. گفته های شما چون چنگ جرنگاستی است، چون آینه جلارنگ، چون آب شفای و چون کاغذ نفیس می باشد. در آخر گویید که می گویند مسجد خانه خدا و پادشاه سایه خدا می باشد. آیا این روایت حقیقت دارد یا ندارد؟ این یک گروه از منصب‌های اسلامی، گوییم قبیله قاضی و مفتی و مدرس ملا، آخوند، متولی و غیره، با احترام مخلصان شما از دوشنبه، یک گروه همتا آدم‌های گوییم منصبداری در اسلام بودند. در آخر از ما پرسیده است که مسجد خانه خدای و پادشاه سایه خدا در روی زمین است. این روایت حقیقت دارد یا ندارد؟ البته حقیقت دارد. مسجد این جای سجدگاه است. مسجد خانه خدا هست. اینا با احترام انا همین سجده که ما و شما میکنیم، به این خاطر اینا خانه خدا میگویند که خانه خدا باید که سجده داشته باشد، باید موعظه داشته باشد، باید ذکر داشته باشد. از خاطر اینها این مکان خانه خدا میگویند. یعنی البته این صحیح است که مسجد خانه خداست. این بیوت فی الارض المساجد. بدرستی این که خانه های در روی زمین، یعنی این مسجد هایی که در روی زمین هستند، اینا چی هستند؟ خانه خدا هستند. و پادشاه سایه خداست در روی زمین. در اصل پادشاه را در حدیث های صحیح هم میگذرد که السلطان ظل الله فی الارض. پادشاه سایه خدا در روی زمین است. کسی که اکرامش میکند، رسول اکرم گفت اکرام کرده است الله را. و کسی که اهانتش میکند، کسی بدش میبیند، دشنامش میدهد، همچنان است که الله را اهانت کرده است. از این خاطر ما و شما هم حقوق نداریم که در راست پادشاهی که داریم سخنهای نادرست گوییم، ما و شما تحقیر کنیم، دشنام دهیم. این در هیچ کدام ما و شما حقوق نداریم. باید الحال انا همین پادشاهی که ما و شما داریم، شخصا من انا همین پادشاهی که الحال داریم، همچون حاجی، همچون حمایتگر دین اسلام میشناسمش. و همه شما معلوم است 2 بار حج کردگی هستند. از منبرهای باور کنین اسلام طرفداری کردگی است که هر یک شخصیت اونجا غیرت نمی کند که از اسلام دفاع کند، که اسلام شما با تروریسم و اسلام شما بگیم با دین جنگخواه هیچگاه گفته از شما چکار نکنین، شما نخوانین، بلکه این دینی هست که دینی صلح‌خواه است، دینی هست که فقط عبارت از پند و نصیحت است. برای همین هر یک فرد تاجیکستان امروز وظیفه‌دار است که از پادشاه خودمان دفاع کنیم، باید که پشتیبانی کنیم، باید در هر یک نمازمان باور کنین ما دعا کننده باشیم که خداوند باز همین عدل انصافی که دارد باز عدل انصافش زیاده گرداند. امروز همون عدل انصافش یک تماشا کنین، همین شهر خودمان دیگر بیرون شه. من برای شما مثال نمیارم. یک مسجد در پهلو ساختیم، چندین بار صندوق گردانی و چندین بار سفرها و برای مثال یک امارتی که ما کردیم چندین نفرها در پهلومان ایستادگی با یک زحمت و با یک مشقت انجامش دادیم. اینقدر امارت ها، اینقدر بهبودی ها چگونه جایگوی مدح و ستایشش نیست.
خداوند عمرش دراز کند، خداوند از همه آفتها و بلاها نگهش دارد و خداوند باز توفیقش زیاده بگرداند و از همه گزندها خداوند در حفظ امانش نگهش دارد. آمین و رب العالمین. السلام علیکم دوستان عزیز. التماس همین روز با سوال من مصلحت آمیزی من جواب دهید، برای آنکه من مبلغ نمیابم که هر جمعه با اینجا آیم. یک آدمی دست بخیر به من 2 سامانی داد، من آمدم. من خودم بیمارم، من عائله دار صاحب 6 فرزندم. زنم با سبب مبلغ کم یافتنم از من نفرت کرده 1 سال باز با من قهری کرده است. زنم نمازخوان است. آیا نماز این در نزد خداوند قبول می شود یا نه؟ من می خواهم جدا شوم. فرزندانم می گویند که مرا پرتافته نرو، ما را پرتافته نرو. چی کار کنم؟ التماس مصلحت دهید، التماس همین روز جواب دهید. یعنی این برادر عزیز ما گویم در بلای زن گرفتار است. زنی بد در سرای مردی نکو، اندرین عالم است دوزخ او. زنهار بد قرین بد زنهار و قین ربنا عذاب النار. حضرت سعدی گفتند اگر آدم خدا ترس باشد، اگر آدم مسلمان باشد، اگر مرد نمازخوان باشد، لیکن زنی بد داشته باشد، زنی ناسپاس داشته باشد، زنی ناشکر داشته باشد، زنی که با قدر شوهر نمی رسیدگی باشد، زنی که حرمت شوهر به جا نمی آوردگی باشد، زنی که فقط دست شوهر نگاه کند که پول داشته باشد زنی میکند، پول نداشته باشد قهر میکند میرود، گفته است در این عالم الله که تو دوزخی تو برپا شده است. اما همین گفته از خودش دوزخ است. برای همین این زنی که اگر شبان روزه نماز خواند، اگر زنی که تمام سال گویم روزدار باشد، لیکن اگر شوهر از او راضی نباشد، اگر شوهر از او ملال باشد، این روزه و نماز او در نزد پروردگار به منزله یک پری پشه قدر ندارد، هیچ قدری ندارد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چی میگوید؟ ایما امرأة ماتت و زوجها عنها راض دخلت الجنه. کدام زن از دنیا گذرد، زمانی که این زن گویم از طایفه زنهای بود که روزه میگرفت، نماز میخواند، زمان گذشت و شوهر از او راضی بود، گویم این زنی بود که هم عبادت الله را به جا می آورد، هم حرمت شوهرش هم به جا می آورد. یعنی حرمت شوهرم این خودش عبادت است، فرمان پروردگار است. اگر این خلزن از دنیا گذرد و شوهر از او راضی باشد، دخلت الجنه. حبیب خدا گفت همه دروازه های جنت، 8 در جنت این زن صدا میکنند، یعنی به ما بیا. لیکن زنی که اگر نماز ندارد، یا اینکه زنی که نماز دارد، یا به نمازش یک طرف بگذاریم، به نمازش ما دیگر صحبت هم نداریم. زنی که نماز دارد، روزه میگیرد، از این ماه رجب هم روزه میگیرد که ماه رجب هم یگان حدیث صحیح در بابش وجود ندارد که روزه این هم یگان ثوابی هم ندارد. از ماه رجب هم روزه میگیرد، خب لیکن شوهر از او راضی نیست، شوهر پیوسته ملال میکند، شوهر پیوسته گویم که فقط همون پول و مالش نظر میکند، دیگر احترام او، فرزندهایی که از این گویم که در بین اینها پیدا شده است، اینا را تماما اهمیت نمیدهد. این گونه زن اگر از دنیا گذرد، شوهر اگر بالای او غضبان باشد، حبیب خدا گفتن ثلاثه لعنهم الله، این 3 طایفه در لعنت الله گرفتارند. لعنت الله این حاصل نیست، لعنت الله این است که تو از رحمت، از مهربانی، از فایده ها و راحت جنت محروم هستی.
سه طایفه. من اما قوما و هم له کارهون. یکم همون ملایی که مردم وی بد میبینند. از چی خاطر؟ از خاطر که با مردم حقیقت بیان نمیکنند. با چی خاطر بد میبینند؟ به خاطر که اسلام و ملاگی را فقط برای پول جمع کردن استفاده برده ایستاده است. فقط گویند بسیار بابای شانه، بابای فلانی، بابای فلانی گفته، با این خاطر فقط نان و آب مردم چکار میکند؟ استفاده میبرد، تنپروری میکند. مردم به این خاطر بدش میبینند، برای که نان و آب میخورد، لیکن از خدا و پیغمبر چیزی صحبت ندارد، با مردم چیزی نمیگوید. این خیلی طایفه زیادند. یکم انا همین خیلی ملاها در لعنت الله گرفتارند. دوم کی است؟ و امرأة باتت و زوجها عنها علیها غضبان. بین دویمش همان زنی هست که در یک خانه با شوهر زندگی دارد، در یک جایگاه خوابند، لیکن با یکدیگر قهری هستند، با یکدیگر صحبت ندارند، در بین یکدیگرشون احترام وجود ندارد. سخن مرد در پیش این زن قدر و قیمت ندارد. زنی هست که با آمدن شوهر از جای خود نمیخیزد. زنی هست که شوهر فقط با قواق، شوهر فقط با سخنهای درست پیشواز میگیرد. اینم در لعنت پروردگار گرفتار است. مادرای عزیز، من میدانم انشاءالله صدای مرا امروز همه شما میشنوین. روز از روزها تو این دنیا را ترک میکنی، عمر دراز نداری. فردا این شوهری تو هم در پیشت میارند. وقتی میپرسند این قواق و این سخنهای درشت و این معامله های بده که تو در دنیا کردی، همه اینها باعث حسرت و پشیمانی تو در آخرت می شود که تو را دیگر فایده نمی کند. حبیب خدا میگوید لا تؤذی امرأة زوجها فی الدنیا الا قالت زوجتها من الحور العین. بین در دنیا یک زن مثل این زنی که شوهر فقیر می شود، نادار می شود، قهر می کند می رود، یا قهرم که نکند با شوهرش معامله خوب نمی کند، وقتی که با شوهر سخنهای درست می گوید، شوهر آزار که می داده است، الا قالت زوجته من الحور العین. زنهایی که در جنت برای مردها خدا آماده کرده است، اونها این منظره را وقتی میبینند که زن بسیار شوهر آزار داده ایستاده است، زن دنیایی، چی میگفته ایان؟ قاتلک الله، خدا تو را ای زن دنیایی قتل کند، خدا تو را ای زن دنیایی هلاک کند، خدا تو را ای زن دنیایی تمام حسنات بیکاره کند. خدایا این زن دنیایی را در غضب خودت گرفتار کن. قاتلک الله فانما هو عندك دخیل یوشک ان یفارقک الینا. همون حورهای جنتی چی میگفتند؟ همون حورهای جنتی میگفتند ای زن دنیایی، افسوس که این صدای من به گوش تو نمیرسد، و ایلا من برای تو اعلان میکنم، خبر میدهم که این مرد که امروز تو او را آزار داده ایستاده ای، این مرد که امروز این بیچاره را تو گویم دیوس کرده ای، این مرد که امروز غیرتش همش تو از دستش گرفته ای، این در نزد تو دخیل است. دخیل گفته چی را میگن؟ این در نزد تو موقت است، این در دست تو مهمان است. یوشک ان یفارقک الینا، زود است که این نزد من می آید، تو را ترک می سازد، زود است. از این خاطر باید مادرها، خواهرها قدر شوهرها را دانند. چگونه که حورهای جنتی منتظرند، باید زنم در خانه منتظر شوهر باشد که کی به خانه می آید، دیگر دستی او را نظر نکند در دستش چی می آید.
در دستش خالی می آید یا در دستش کم می آرد، این در شما نظر نکنید، فقط پیشوازش گیرین، فقط در حقش دعا کنید. این حالت در شما بهترین زن می شوین. این حالت در شما گوییم که درجات بلندی را در جنت مشرف می شوین. حضرت سعدی را خدا رحمت کند میگه دلارام باشد زنی نیکخواه ولیکن از زنی بد خدایا پناه. زنی خوب میگوید حضرت دلارام باشد. زنی خوب بسیار دل آرام میکند، بسیار عصب آرام میکند، بسیار وقتی مرد خوش میکند. زنی که اگر دلارام باشد، زنی گوییم که مسلمان باشد، زنی که خدا ترس باشد، زنی که همه کمبودی های خانه را از حساب الله بیند. ولیکن از زنی بد خدایا پناه. لیکن از زنی بد گفته است پروردگارا به سوی تو پناه طلب میکنم. تهی پای رفتن به از کفش تنگ، بلای سفر به که در خانه جنگ. حضرت گفتن تهی پای رفتن به از کفش تنگ. همین پاپوشی که تنگ باشد، همین پای افضالی که پای انسان میزند، گفته است از این گونه پای افضال پوشیدن نپوشیدنش بهتر. گفته است اگر همین خلزن ناسپاس، همین خلزن نادرست، همین خلزنی که به قدر فرزنده و شوهر نرسد، از این خلزن در نابودنش بهتر است، نداشتنش بهتر است. بلای سفر به که در خانه جنگ. همین سفر از بلا خالی نیست. همین گفته از دائم سفرکی باشی و مادامی که اگر در خانه دائم جنگ باشد، اگر خانه دائم نارام باشد، دائم خانه ناسالم باشد، دائم خانه در گویم گفت و شنیدهای ناخوب باشد، از این در گفته است برای این خیل مردی که این خیل زن داشته باشد، همین دائم در سفر باشد، این بهتر است. به زندان قاضی گرفتار و به که در خانه بینی در ابرو گیره. حضرت سعدی را خدا رحمت کند. زندان قاضی را میدانیم، رنگی زندان هایی که امروز تلویزیون داره و گویم که کراوات داره و خوراک جا داره و حاجت خانه داره و همه شرایط داده است، این خیلی زندان نیست. زندان قاضی همون یک راست میکنن زمینه، از همون بالا 10 متر از 15 متر از میپرتویند، در همونجا از بالای سر کشاده است. کدام وقتی خواهن آبد میتاند گفته یک جای خیلی با مشقت، جای وزنین، در یک جایی که پا دراز کرده خواب کرده نمیتانی. حضرت گفته است همین خیل جای بهتر است. گفته است زمانی که اگر خانه روی و زن تا اگر نگاه کنی که در ابروش گره باشد، اگر قواق در زن باشد، پیشوازی تو با گره ابرو باشد، از این خیل زن نگاه کردن و از این خیل خانه در آمدن همون زندان قاضی بهتر است. هلاک الرجل، حبیبی خدا را سخنهاش هر کدامش باور کن. اگر شرح دهیم چندین کتاب ها را گوییم که از جمله ما و شما پر می سازیم. هلاک الرجل یأتی علی الناس زمانون، یا که یأتی علی امتی زمانون. حبیبی خدا گو که بر بالای همین امت من یک زمان می آید. چی زمان است؟ هلاک الرجل علی ید امرأته و ولده یعیران بالفقر فیرکب مراکب السوء فیهلک. زمانی می آید که مردهای امت مرا هلاکشان، وفاتشان در دست زنهاشان و در دست فرزندهاشان می شود. زنهاشان و فرزندهاشان هلاکشان می کنند. یعیران بالفقر. حبیب خدا گفت که چگونه هلاکشان در دست زنها و فرزندهاشان می شود. این است گفت که شوهرهاشان با کمبغلی طعنه می زنند، می گویند که نظر نمی کنی که فلانی را خانه شبین، چخیل خانه زیبا دارد، تو مردک نیستی؟ یا ببین چی خوراک های با لذت در خانه همسایه هست، تو مردک نیستی؟
یا ببین چگونه لباس های برای بچه هاشان میخرند، تو مردک نیستی؟ این گونه طعنه میسازن به مردها. مردی که بیچاره خداوند در تقدیر او فقر را کشیده است، کمبغلی را کشیده است، با این طعنه تو، با این وسواس تو وای بای نمی شود. گفتی حضرت سعدی آن کس که توانگرت نمیگرداند او مصلحتی تو از تو بهتر داند. او ذاتی که این توانگر نمیگرداند او هزارها بار از تو مصلحتش بهتر میداند. آخه این خداوند دولت و کمبغلی همه در دست همون ذات است. وقتی میگوید این مرد که طعنه میکند فیرکب مراکب سو، این مرد دیگر چی میشود؟ از دست این گونه زنی بدبخت، از دست این گونه زنی ناسپاس، از دست این گونه زنی از خدا دور مجبور میشود که بعد در مرکب گناه سوار میشود. بعد برای این گونه خانه را ساختن، برای این گونه لباس ها را خریدن، برای این گونه معرکه هایی که گویم 2 روز و 3 روز میگذرانند این گونه ها را برپا کردن، این مرد مجبور می شود که دستی به گناه زند. بعد نگاه میکند کنه امینا از کجا یافتند. خیلی میبیند بعضیاش از فروختن گیرین صاحب این قدر خانه و در شدند، بعضیاش گویم خیانتی در دولت میکنن، از مال دولت هم میدزدند، بعضیاش گویم که باز یگان راهی دیگر فریب و یا راهی مردم کشی و راهی دزدی دارند. لیکن بسیار این تحقیر نیست در حق اونها. بسیاری اونها هست که از راههای حلال، مثال صاحب خانه شدن، صاحب فرزند شدن، صاحب ماشین شدن، ما با اونها کاری ندارم. لیکن اکثریت هست امروز. بعدا اینم چنگ میزند، در همین راه میرود. فیرکب مراکب سوء فیهلک. حبیب خدا گفت بعدا چیکار میکند؟ در این راه که رفت وای هلاک شده به حساب میخورد. بعد یکی میبینیم خبرش میآید که مثال میدانی که شوهر تا در دوشنبه دستگیر کردند، میدانی شوهر تا در روسیه دستگیر کردند، میدانی که راه در رفت که باز چند دوستای دیگر طلا و تاراج کردن، شوهر تا قتل کرد. یعنی در راه نادرست این شوهر از حساب طعنه زن رفت هلاک شد. باید که با قدر زنها گویم چی مردها رسند و چی زنها هم باید که مردها را احترام کنند. نه بس وای دولتدار است، وای کمبغل است، وای مالدار ندارد، یعنی این اعتبار نکنند. اینجا یک سوال دیگر تعجیلی آمده است. السلام علیکم محترم حاجی میرزا، سوال تعجیلی از نایه فرخار. محترم، در نزد زنی که حج کرده است، قرآن می آموخت، روز سطر کرده به خانه اش رفت و آن زن به دخترم گفته است به من سطر معقول نیست، دیگر سطر کرده نیا، یگان روی مالچه را ببند که موی سرت نتابد بس است. و من گفتم به او سطر معقول نباشد، او زیر آیت سوره نور رفتار کرده است و یک چند روز می شود که به قرآن خوانی نمی رود. خلاص آیا دخترم را به دیگر جا ببرم یا در نزد همان زن به سطر خواندن را دوام دهد؟ التماس جوابش را همین جمعه گوید که حیران مانده ام. با احترام برادر اسلامی شما. یعنی این زن حج رفته است، زن قرآن خوان است، لیکن سطر را دوست نمی دارد. تعجب است، باور کنید، تعجب است. من چی گفتنی هستم؟ میگوید هیچ سیقل، سعدی را خدا رحمت کند، هیچ سیقل نتواند کرد آهنی را که بدگوهر باشد. چون بود اصل جوهری قابل، تربیت را در او اثر باشد. سگ به دریای هفتگانه بشو، چون که تر شد پلیدتر باشد. خر عیسی گربرش به مکه، گرچه آید هنوز خر باشد. عاقلان این سخن نکو دانند، زاده خر همیشه خر باشد. این سخن حضرت سعدی است. خواهر عزیز،
مادر عزیز، برادر عزیز، ما و شما وقتی که عنوان حاجگی گرفتیم، حج کردیم، موضع های مبارک تماشا کردیم، پس وقتی ما می آییم و یک خواهرمان سطر اسلامی میکند میگویم امین من ده معقول نیست، چی گناه عظیمه، چی گویم یک جنایت وزنین در نزد قرآن ما و شما کردگی هستیم. برادرای عزیز، این الله در قرآن میگوید، چی در سوره احزاب چی در سوره نور. حضرت عایشه صدیقه که گویم یک تار مویش از 1000 این گونه زنهای حاجی بالاتر بود، مادر ما و شما، وقتی یک طایفه زنها پیشش آمدن برای زیارت آمدن، مادرمان عایشه را، عایشه که رسول اکرم در جنگ بود، پیغمبر خدا پرسیدن ای حبیب خدا، محبوب ترین مردم به سوی تو کیست؟ کی را دوست می‌داری؟ حضرت گفتن عایشه را دوست می‌دارم. گفتن ای حبیب خدا، مراد ما از مردهاست از زنها نیست. گفتن ابوها، پدر عایشه را دوست می‌دارم، ابوبکر را دوست می‌دارم. زن را که عایشه را که رسول اکرم دوست می‌داشت، همین عایشه را زنها زیارت آمدن. این لباس هایی که امروز زنها میپوشن این لباس نبود، این لباس تورهایی که اگر همین میکه زن نباشد کلی بدنش میتابد. این لباسی که گویم آستین های بریده و این لباس هایی که یوبکه هایی که امروز برهاشون دراندگی تار پایها میتابد، این گونه نبود. نعوذ بالله به سوی پروردگار از این لباس هایی که امروز دخترهای ما را بدبخت کرده است. دخترهای ما را باور کنین اولین ضربه که در زندگی دختر ما و شما میزند انا همین لباس های نادرستی که میپوشانیمشان. شرم نمیکنیم با همین لباس هایی که تمام وجودش میتابد پیش عزیزان خدا زیارت میبریم، دوستان خدا را باز همونجا نازار میکنیم. با این لباس نه، بلکه لباسی بود که شاید کمی بدنهاشان گویم که تنگتر بود، میگد کمی بدنهاشان گویم که یعنی چیزی تنگچیل از بدن میتابد، اما بدن بیرون دا پیشکش میکرد. عایشه دیدن در حال میگه دیگرگون شدن، در حال غضبناک شدن. چی گفتن؟ گفتن که این کنتن مؤمنات فلیس هذا بثیاب المؤمنات. اگر گفتن خواهرای عزیز، مادرای عزیز، شما دعوا کنین که شما مسلمان هستین، این لباسی که شما در بر کردین این لباسی مسلمان نیست. این عایشه صدیقه گفتن. از این خاطر این مادر ما البته به البته خواهر باشد، اپه باشد، مادر باشد، و سوی پروردگار توبه کند که بر من معقول نیست. برای تو چی معقول است؟ برای تو سر و لیج معقول است، برای تو گردن لوج معقول است، برای تو تمام وجودش تا و برای تو امین معقول است. پس سطر معقول که نباشد اینش معقول است برای تو. باید برای همه ما معقول باشد. سخن خداست، چگونه ما اعتراف نکنیم، چگونه پشتیبانی نکنیم. و ما یطیع الله و رسوله فقد فاز فوزا عظیما. الله میگوید ای بنده های من، چی زنی چی مرد، اطاعت ذات مرا بکن، اطاعت حبیبی مرا. گفتی همون حضرت حافظ شیرازی، این چی شور است در این دور قمر میبینم، همه آفاق پر از فتنه و شر میبینم. چی شد؟ حضرت میگوید این دور قمر من با دور رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مقایسه کنم، فرق بین زمین و آسمان است. چی مهر بود، چی محبت بود، چی دستگیری ها بود. افسوس که اینها همه رنگ دیگر گرفتند. هیچ مهری نه برادر به برادر دارد، هیچ مهری نه برادر به برادر دارد. حضرت میگوید زمانی شد که حتی برادر به برادر مهر ندارد، دوستی ندارد، خواهان نیک برادرش نیست. افسوس که همون زمان امروز بالای ما و شما آمد. امروز ما در
چندین محاکمه های اکه و دادر که گویم از یک شکم مادر به دنیا آمدن در جنگ جدال اونها اشتراک کردیم. چندین مکتوب های می آید که برادرم دولتدار است، مالدار است، حتی مال زکات بیگانه را می دهد، مرا نمی دهد. همه این معنای چی را دارد؟ معنای این را دارد که امروز برادرای ما را همان دنیایی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند این مما اخاف علیکم من بعدی، من بر بالای امتم می ترسم از چی؟ من زهرت دنیا و زینتها، ما یفتح علیکم من زهرت دنیا و زینتها. بر بالای شما ای امت می ترسم از اینکه دروازه های زینت، دروازه های راحت دنیا بالای شما کشاده می شود و شما برادری و مؤمنیتان فراموش می کنید. اما همون سخن پیغمبری خدا امروز الکه چی شد؟ برای ما و شما نشان داد که حقیقت این سخن رسول اکرم الکه در بین ما و شما آشکار شد. امروز برادری همه دیگر بر مال و ملک است. مال و ملک داری، وظیفه داری، قدر شرف داری، برادر من هستی، و الا اگر از اینها خالی باشی تو برادر ما نیستی. انا همین موضوع الکه امروز جامعه ما و شما را فرا گرفته است. گفتی حضرت سعدی امروز خلق خیش بسیم و بزر کنن، بیزر اگر برادر زو هم حذر کنن. امروز چنان زمانی شد که همه کار فقط با پول و با مال است، دیگر با آداب و با اخلاق و با برادری دیگر هیچ تعلقات ندارد، وابستگی ندارد. بیزر اگر برادر زو هم حذر کنند. ان لكل امت فتنه و فتنه امت المال. حبیب خدا گفتن هر یک امت در یک فتنه دوچار می شد، لیکن فتنه ده که امت من دوچار می شود این مال دنیا هست. انا همین مال دنیا امروز برادری را از بین ما و شما چکار کرد؟ دور کرد. بازیچه است که فی الفریب این متاع دهر، به عقل مردمان که بر او مبتلا شوند. حضرت میگوید نه لایق بر غرور است و نه لایق بر غرور است و نه عزم اعتمادی ها نمی ارزد به این حرفی که کس گوید به من داده است. حتی همین دنیایی که بر شما داده است حضرت میگوید لایق نیست این که گویی که من آدم خدا داد هستم، مرا خدا داده است. خداوند میگه فاصلحوا بین اخویکم واتقوا الله لعلکم ترحمون. شما اگر در بین برادراتان قهرگی وجود داشته باشد، بی مهری وجود داشته باشد، مؤمنهای دیگر پروردگار میگوید وظیفه دارند که اینها را آشتی درآورند، در بین اینها محبتشان پیدا کنند، در بین اینها جنگ و جدال باشد جنگ و جدال اینها را خلاص کنند. این حالت پروردگار شما را در رحمت خود شامل میگرداند. در تمام آیات باز خداوند با مؤمنها باز ندا میکند یا ایها الذین آمنو، ای کسانی که شما مؤمن هستین، لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم. میگوید پروردگار ای کسانی که دعوای ایمان دارید، شما حق ندارید که یک قوم دیگر تان مسخره کند. شاید این که آن قومی را که شما مسخره دارید و از شما دیده بهتر باشد. الله میگوید شما حق مسخره کردن هم ندارید. مسخره چیست؟ مسخره این از حساب غرور و تکبری می شود که یک برادر مسلمان ما و شما مسخره میکنیم، به حال او میخندیم، اینا میگوید مسخره. الله میگوید شاید آن شخصی را که شما مسخره دارین، آن شخصی را که شما گوییم که آدم هم نمیشمارین،
شاید که وای از شما دیده بالاتر باشد، شاید که وای از شما دیده در نزد من شرفش بلندتر باشد. عسى ان یکونوا خیرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان یکون خیرا منهن. باز خداوند به زنهای مؤمن خطاب دارد: ای زنهای مؤمن، شما دیگر زنهایی که از قوم دیگر باشند یا از خواهر و همسایگی شما باشند، شما اونها را مسخره نکنید. شاید که آن زنهایی را که شما مسخره دارید اونها از شما دیده باز چی باشند؟ بهتر باشند. ولا تلمزوا انفسکم، شما در حق یک برادرتان عیب جویی نکنید. شما عیب جو نباشید، شما طعنه کننده حال یک برادرتان نباشید. که چگونه ای که امروز انا همون طعنه جویی، همون عیب جویی در مردم مسلمان و مؤمن ما و شما به نهایت رواج دارد. الله میگوید این نشانه مؤمنی نیست وقتی تو بر برادرت عیب جویی میکنی یا بر بالای برادرت حسد میورزی. ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان. الله میگوید یکدیگرتان لقب نگذارید، یعنی یکدیگرتان منافق و یکدیگرتان فاسق و یکدیگرتان یهودی و نصرانی و یکدیگرتان کافر نگویید. چه بدنامی هست برای آدم مؤمن. در آخر الله چی گفت؟ کسی که توبه نمی کند، یعنی کسی مسخره کننده است، کسی که عیب جو هست، کسی حسد برنده است، کسی لقب گذار است، اگر از این خصلت‌ها توبه نکنند اینها از جمله زیانکارها، از جمله ظالمان به حساب می روند. برادرای عزیز، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرماید: مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم مثل الجسد. مثال مؤمن ها در دوستی، در رحم و در مهربانی باید مثال یک جسد باشند. اذا اشتکا عضو منه تداعی له سائر الجسد. حبیب خدا گو مثل این که اگر یک جسد شما دردمند باشد باید تمام بدن شما را دردمند کند. یعنی اگر یک حال برادر شما ناخوب باشد باید همه شما ناخوب باشید. اگر در خاندان یک برادر شما بهبودی و اگر خرسندی باشد در همه شما باید بهبودی و خرسندی باشد. فقط همین در آخر به همه شما رسانیدنی هستیم که برادرای عزیز باید که اگر خواهیم که همین نامزدی مؤمنی از دست ما و شما نرود و ما و شما گوییم با زبان مؤمن نباشیم، نیکخواه یکدیگر باشیم، یکدیگر ما دوست داریم، یکدیگر ما احترام کنیم، در حق حتی همسایه داری هامان، در حق رفیقی هامان، در حق در کدام جهتی نباشد باید که ما و شما با یکدیگر یک مهر و یک محبت داشته باشیم. این حالت مؤمنی ما و شما چی می شود؟ پرره و مستحکم می شود. میگوید یک نفر دیگر که برای چی کسانی که از روسیه میآیند تو من میکنی که اونها خیر نکنند؟ اگر تو ذره انصاف داشته باشی همون شخصی که از روسیه میآید حال امر پرس بیچاره را، همش کسلی هستند، همش حالتی بد دارند، با از کدام همون بیرحمی رفیقش پول گرفته است با پرسنت هل همون بگیم پرسنت همون را کنده میتواند خلاص و پول ندارد بیچاره.
وای روسیه از خوشی و خرسندی تماشا نرفته است، وای برای نمی تنگی زندگیش رفته است، وای برای شکم ما و شما را سیر کردن نرفته است، وای فرزندکای زیاد دارد. چرا خدا وای میبخشد، پیغمبر میبخشد، شما بیرحمان میبخشید؟ پیغمبر خدا میگوید ابدا بنفسک فتصدق علی. ای امتی من، تو اگر جوانمرد باشی به گفی هر آدم توجه ندی، بلکه پول یافتی اول نفس خودت سیر کن، خودت سیر کن. فتصدق علیها، بر نفس خودت لباست خوب کن، شکمت سیر کن. فاین فضول شیء فلاهلک. خودت سیر کردی، لباست بود چید، شکمت سیر کرد، بهترین نعمتهای خدا را خوردی، گذر در فرزندها، زن فرزند تسیر کن. فاین فضول عن اهلک شیء. اگر ما بادایی که فرزندها سیر کرد، زنت سیر کرد، خودت سیر کردی، این حالت چیکار کن؟ این حالت فها کذا و ها کذا، بعد برای مردم ده خیر احسان کردن بگیر. این بیچاره خودش گرسنه است، این بیچاره دادری بیزن دارد، خواهری بیشوهر دارد، پدری موی سفیدی بیمار دارد، مادری بیمار دارد. اونها را تأمین کند یا شکم ما و شما را سیر کند؟ چند سو میارد؟ ما من کردیم، نکنه جوانای عزیز، اینا سیر نمیکنن. آوردیم پول ذخیره کنین برای روزهای خودت تبابت کن. خودش بیچاره همه شیش کسل میآیند، خودت تبابت کن. نفقه پدر مادر دا برسان، دادری بیزن تا زن بده اگر مبلغت برسد. السلام علیکم داملای شیرین سخن. علم شما را خدا باز دوچنگ گرداند. اول من به بیماری قند مبتلا هستم، در حق من یک دعای شفا کنید. دویم، بعداً آیا طلبنده را دشنام کردن، از خانه پیش کردن گناه نیست؟ این کار را کسی کرد که دستی رسا و با دولت است. برادرایی که به کسل قند مبتلا هستند، علاوه خصوص در این جمعیت ما، در این محله ما هم و این کسل قند چندین نفرها مبتلا هستند. علاوه خصوص این سوال دهنده هم طلب شفا کردن، خدا همگیشان شفای کامل و شفای عاجل نصیب و روزی بسازد. و این سوالی که کردن، آیا طلبنده را از نزد خانه دشنام داده و از خانه پیش کردن و زمیانی که دستی رسا دارد آیا جایز است یا نه؟ آیا گناه نیست؟ البته گناه است. خدا در سوره والضحی و ما و شما تذکر می دهد و اما السائل فلا تنهر. شما وقتی که طلبنده خانه شما وارد شد، شما بالای طلبنده گپی سخت نگین، یعنی در طلبنده را دشنام نتین، طلبنده را از نزد دروازه پیش نکن، بلکه چیکار کن؟ اگر دستت رسا باشد چیزی بر او عطا کن، اگر لباس زیادتی داشته باشی بر او عطا کن تا که لباسی بدنش نو کنه. شر نیست که تو به همین 10 درم و 20 درم جان تعظمو که از بزم دولتی داشتگید تو خلاص کنی. اگر میتونی جوان مردی کن، خدا دولت بر تو داد است، بهر این داد است که دست یک طلبنده را بگیری، دست یک همسایه را بگیری، دست یک طالب علم بگیری، برای یک برادر یک کتاب بخری. برای همین دولت داد است. دولت برای چی دیگر هست؟ رسول اکرم چی میگوید؟ در حدیث مبارک میگوید هر وقتایی که اگر متنهای عربیش نمیگم، ابو هریره روایت میکند وقتی که انسان سحر از خواب بیدار میشود، 2 ملائکه بالای خانه همان شخص میفراید. یقول احدهما، یک تای همین ملائکه چی میگوید؟ اللهم اعطی منفقا خلفا. خدایا اگر همین بنده تو خیراندیش باشد، همین بنده تو دست درازی کند،
همین بنده تو سخی باشد، خدایا اگر 1 سوم همین بنده صرف کند در عوضش 700 سومش عطا کن. و یقول الاخر، لیکن ملائکه دویمش چی میگفت است؟ اللهم اعط ممسکا تلفا. پروردگارا اگر همین بنده ای که دولت دارد، همین بنده ای که سهولت دارد، اگر همین بخیل باشد، دست درازی نکند، تلبنده را از نزد در براند، دست درازی به سوی همسایه نکند، خدایا این ممسک است، این بخیل است، مالی را تلف بده. این دعای ملائکه هست در حق آدمی که بخیل است. از این خاطر هیچگاه ما و شما بخیلی را پیشه نکنیم. زر و نعمت اکنون بده کان توست. سعدی میگه در بستانش زر و نعمت اکنون بده کان توست، که فردا بیرون ز فرمان توست، که فردا از دست تو میرودین. تو امروز بالای این مال تو سرداری داری، همین روز بته. با دنیا توانی عقبا خری، بخر جان عزیز ورنه حسرت خوری. بر همین دنیا تو میتونی، بر همین مال و اولاد چیز چارت میتونی که آخرت بخری. تو بخر که فردا پشت دست میگزی دیگر فایدت نمیکنه. برای همین البته این دولتداری هم غنیمت است، این کم بغلی هم خودش یک حالتی است که تیز گذراست. من به شما یک حکمت خدا را میگم، یادم آمد. انیس المؤمنین گفتگی کتابی هست. در همان انیس المؤمنین چی میگوید؟ میگوید یک روز مثل همین سوالی برادر کرده است، یک زن با همراه شوهر در پیششان میگد مرغ بریان بود، طعام میخوردن. به ناگاه یک فقیر، یک طلبنده در اونها را کوفت، در اونها را تق تق کرد. اجازت داخلش دادن، داخل شد، آمد نگاه کرد که این زن و این شوهر هر دو در پیش مرغ بریان دارند، خورده ایستادند. زن میگد به جانب اون شوهر چی گفت؟ شوهر گفت این آدم طلبنده است، این فقیر است، چی خوب میشود که همین مرغ پیش او بگذاریم، ما که دولت داریم، سهولت داریم، فردا باز میخوریم. شوهر چی گفت؟ شوهر که آدم بخیل بود، آدم تنگ دست بود، گفت این طلبنده را از خانه بیرون کنین. طلبنده را از خانه بیرون کردن. زمانها گذشت، حکمت خداست، چندین سال میگه از بین گذشت. همین مرد ثروتمند دولتش از دستش رفت، فقیر شد، گدا شد. زن که طاقتی بر بیمالی این شوهر نکرد، بعد بی دولتی این شوهرش طاقت که نکرد، گفت شوهر مرا طلاق بده. شوهر طلاقش داد، از دست این میگه شوهر بیرون شد، رفت و یک شوهر دیگر میگه در نکاح خود در آورد که او خیلی با دولت بود. روز میگه در همون خانه نشسته بود، همین زن با این شوی نوی با دولتش مرغ بریان میخوردن. بناگاه میگه یک طلبنده داخل شد. طلبنده داخل شد، تق تق کرد، گفت چیزی بر من عطا کنین. این شوهر که آدمی سخی بود، خدا ترس بود، گفت زنه گفت این مرغ بریان برده به دست همین آدم طلبنده بده. برد میگه بالای لالی و در دست همین طلبنده عطا کرد و میگه گریه کرده به پیش شوهرش آمد. شوهر گفت برای چی گریه میکنی؟ برای همین یک مرغی که ما در راه خدا خیر کردیم، برای همین گریه میکنی؟ زن گفت نه، گریه من برای این است که همین شوهری من بود، همون شوهری با دولتی که من داشتم امروز همین نزد من با به دروازه من طلبیدنی آمد. این شوهری نوی با دولتش چی گفت؟ گفت تعجب نکن تو ای زن، همون مردی که در خانه شما طلبندگی در آمده بود همون من بودم، همون من بودم، خانه شما داخل شدم، بر من مرغ ندادین. حکمت خدا را ببین، حکمت خدا را ببین. با دولت مناز، با مهنت ملال، که این هر دو را زود از زوال. با دولت نازیدن لازم نیست، با فقیری و تنگدستی نازیدن لازم نیست. برای چی؟ برای فقیری که شما دارین، برای این در هر جا عرض شکایت نکنین. میگد که این هر دو را زود از زوال. اینها زود است که یا دولتدار به دولت می شود
یا آدم فقیر به دولت می شود. حضرت سعدی گفتند همین است رسم سرای درشت، گه پشت زین و گه زین به پشت. این دنیا را قاعدش همین است، گه بالای زین سواری، گه زین در پشت ته است. برای همین هیچگاه هر کسی که پیش ما دست دراز میکند خدا شما را دهنده کند، هیچ وقت گیرنده نکند. شما بتین چیزی دارین عطا کنین، انشاءالله خداوند خیر دولت شما را زیاد میکند. پیغمبر ما و شما به خدا قسم میخورد والذی نفس محمد بیدی، قسم بر آن ذاتی که جان محمد در دست اوست، ما نقص مال عبد بالصدقه. اگر کسی که در راه خدا صدقه میکند به خدا قسم گفتن محمد که مالی او کم نمی شود، مالی او زیاد می شود. السلام علیکم داملای شیرین سخن. یکی از مخلصان اشدی شما، دو شخص قهری اند. یکی از آنها در مسجد پیش درآید، نماز دیگرش درست می شود. خواهش میکنم که پورتر بفهمونید. دو آدم قهری هست، یکی پیش از یکیش داخل مسجد شود، آیا نمازش که از شخص دیگرش که از پس او میدراید نماز او قبول می شود؟ نماز هر دوش فاسده. برای چی؟ رسول اکرم میگن من کان له کینون فلیس له دینون. کسی که در دین در دلش ذره کینه دارد بر یک برادر مؤمنش، او انسان دین ندارد، ایمان ندارد. شما چرا قهری میکنین؟ برای فرزندت، برای زنت، برای مال دنیا قهری کردی. پیغمبر تو بر تو سفارش میداد که از 3 روز زیاد قهری نکن. اگر از 3 روز زیاد تو با یک برادر مؤمن قهری کردی، کسف که دم بهی مثل که خون او را ترزاندگی هستی. قهری نکنین هیچگاه، زیرا در نماز شما، در روزه شما، در همه عبادت های شما نقص پیدا می شود. این برادر توست، اینم خدا را میپرسته، پیغمبر خدا را امتش است. چگونه تو با او قهری میکنی؟ میلش بی غضب نمی شود. غضب کردین، قهری کردین، تیز با یکدیگر قطع آشنا شین، باز در پی خدمت یکدیگر شین، نه اینکه سالها با یکدیگر قهری بسین. کسی قهری است چی است؟ حتی شب قدر بین، یک روزه شب قدر عبادتش 84 ساله ثواب دارد. همین شب قدر در محروم است آن شخصی که قهری هستند از ثواب همین شب قدر. همان آدمایی که قهری هستند محروم هستند از ثواب این با نصیب نمی شوند. گوشی سر با جمله حیوان همدم است، گوشی دل مخصوص نسل آدم است. البته اگر ما و شما نظر کنیم در همه مخلوقات الهی گوش هست. حتی اگر به سوی خر و به سوی فیل که از ما و شما دیده گوشهای کلان دارند نظر کنیم، اونها هم صاحب گوش هستند. لیکن گوش آدم، این گوشی که در دل انسان است، این مخصوص نسل آدم است. ما و شما چقدر با توجه باشیم، چقدر اگر اهمیت دادیم، ما و شما سخنها را گوش کردیم و اگر از اینجا ای را برده در خاندانمان اگر برسانیم، ما و شما یک غنیمت کردیم. و الا اگر این مجلس ما و شما به خواب یا به گپ‌های بیهوده اگر سپری کنیم، این معرکه برای ما و شما معرکه حسرت می شود، هم در دنیا و هم در قیامت. رسول اکرم میگوید من نام عند المجلس فقط خواب من رحمت الله. هر کسی که اگر در حالت موعظه، در حالت امر معروف اگر خواب میکند یا اهمیت به سوی سخن نمیدهد، اون کس ناامید از رحمت الهی هست و اون کس دوست شیطان است. از این خاطر در حالت صحبت ها از همه شما خواهش میکنم، علل خصوص مادرهایی که در بیرون نشستند، با دقت گوش اندازین، زیرا آن قدم هایی که شما به سوی مسجد گذاشتین و پر از ثواب است در صورتی که شما با امر معروف گوش اندازین. به اهمیتی کردین، از ثواب شما چه هستین؟ محروم هستین. میخواهم پیش از صحبت یک غزل حضرت مولوی به سمع شما میرسانیم، بعدا انشاءالله صحبتی که داریم آغاز میکنیم. نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و سیئات اعمالنا. ما یهده الله فلا مضل له و من یضلله فلا هادی له.
اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اشهد ان محمدا عبده و رسوله. به درگاه خدای پیش از اجل آی، به درگاه خدای پیش از اجل آی. گذشت عمری عزیزت در محل آی، به غفلت صرفه شد عمرت مه و سال، به غفلت صرفه شد عمرت مه و سال. بیا بیدار شو از خواب این سال. زمین روزی کند 3 بار فریاد، زمین روزی کند 3 بار فریاد. چرا تو غافلی ای آدمی زاد؟ مشو بر فرصتی 2 روزه مغرور. تو را باشد دلی من خانه گور. این ندای زمین است. زمین روزی کند 3 بار فریاد. چرا تو غافلی ای آدمی زاد؟ ندای میکرده است. چی ندا میکرده است؟ مشو بر فرصتی 2 روزه مغرور. تو را باشد دلی من خانه گور. به حسرتها درآیی در دلی من، به حسرتها درآیی در دلی من. غریبی عاقبت در منزلی من. 2 چشمانی جهان بینت خورد مور، 2 چشمانی جهان بینت خورد مور. مجال نیست تا آن را کنی دور. شوی پوسیده مشتی استخوانی، شوی پوسیده مشتی استخوانی. بکن کاری که آنجا در نمانی. مگو حرفی جنونی از زبان است. همه چون شیر از پیستانی جان است. درود و رحمت در حق حضرت مولوی که باز ناگفته نماند. هر یک مصرع‌هایی که حضرت ایجاد کردند همه سرشار آیت و همه سرشار احادیث‌های پیغمبر خدا عبارت هستند. هر روز حضرت میگوید زمین ندا میکند، فریاد میزند. چی میگوید؟ مشو بر فرصتی 2 روزه مغرور. تو را باشد دلی من خانه گور. حضرت میگوید مشو بر فرصتی 2 روزه مغرور. تو را باشد دلی من خانه گور. صاحب دقایق میگوید اذا فارق الروح من البدن نودی من السماء 3 صیحات. وقتی که جان از بدن انسان که جدا می شده است، 3 آواز 3 صدای از آسمان به سوی همین جسدی که جان بر او دیگر نیست صدای می شده است. چی صدا می شده است؟ یا ابن آدم اترکت دنیا ام الدنیا ترکتک، اجمعت دنیا ام الدنیا جمعتک، اقبلت دنیا ام الدنیا قبلتک. 3 صدای از آسمان به سوی همان بدنی که 60 سال 70 سال جان در وجود او بود که الحال جان از اون بدن جدا شد. این صدا بر هم بدن می رسیده است. چی می گفته است؟ ای فرزند آدم، آیا دنیا تو را ترک کرد یا که تو دنیا را ترک ساختی؟ آیا دنیا تو را جمع کرد یا تو دنیا را جمع کردی؟ آیا دنیا تو را قبول کرد یا تو دنیا را قبول ساختی؟ اینا یک نداهای زجری به سوی بدن انسان می شده است. زجرن به سوی بدن ما و شما این نداها آمده می رسیده است. و اذا وضع علی المغتسل، اگر وقتی که همون بدن انسان در بالای همون چوبی که به نیت شستن میگذارند وقتی که میگذاشته است، در این حالت هم نودی من السماء 3 صیحات،
باز سه صدای بر این بدن از جانب آسمان صدا می داده است. چی می گفته است؟ یا ابن آدم این بدنک القوی فما اضعفک و این لسانک الفصیح فما اسکتک و این اذونک السامع فما اصمک. ای فرزند آدم، اون بدن قوی که داشتی که راه میگشتی، کیلومترها میرفتی مانده نمیشدی، الحال چی شد که تو ضعیف شدی؟ چی شد که دیگر تو قوت راه گشتن نداری؟ چی شد که دیگر آدمها در اطراف تو جمع شدند و این بدن ضعیف تو را اونها آماده شستن گرفتند؟ و این لسانک الفصیح، در کجاست آن زبانی که تو آزادانه سخن میگفتی، یک معرکه کلان آباد میگرفتی؟ الحال چی شد که تو سکوت کردی؟ دیگر هیچ زبان تو دیگر تلفظ حرف کرده نمیتونه. و کجاست آن گوشی که تو میشنیدی؟ امروز چی شد که گوشهای تو به منزله گوشهای بیماری کر شده است که دیگر هیچ چیزی را نمیشنوی؟ و اذا وضع علی الجنازه، وقتی که باز انسان از اونجا می برداشتن بالای جنازه را میگذاشتند، نودی من السماء ثلاث صیحات، باز سه صدای صاحب دقایق میگوید باز بر همین جسد صدای می آمده است. این جسد این چکار میکند؟ میشنید است. چی میگفت است؟ یا ابن آدم کل عمل عملته تراه فی هذه الساعه. این جسد میگفت است هر عملی که تو در دنیا کردی، الحال بعد ساعت تو به جزای او روپرو میشوی. هر عملی که در دنیا، چگونه ای که عمر خود ضایع کردی، چگونه ای که عمر خود سپری کردی، الحال بر یک مکان تو را میبرند که تو موافق عملی کردگی جزای او را میگیری. و این کنت، و اگر تو بودی عمل کننده خیر، جزای خیر میگیری. اگر تو بودی عمل کننده بد، جزای بد میگیری. توبه لك ان اصلحت عمرك والویل لك ان ضیعت عمرك. صدا میداد است، چی میگفت است؟ خوش به حالت اگر تو عمرت را به صلاحیتی گذرانده باشی، خوش به حالت که اگر عمرت خوب سپری شده باشد، الحال با تو چی هست؟ مکافات های بهترین خداوند رو پرو می شود. لیکن وای بر حالت که اگر عمر خودت تو در بیهوده گذرانده باشی و به قدر عمر خودت نرسیده باشی و از طاعت عبادت خدا دور شده باشی، وای بر حالت که الحال تو با این چی میشه؟ رو پرو میشه. اینها سخنهایی هستند که در عوض غزلهایی که حضرت مولوی الحال بس امی ما و شما رسانید، این مطلب، البته این تفسیر همین مصرع‌هایی که حضرت مولوی برای ما و شما ایجاد کردن این است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. صدق الله العظیم. این آیات از سوره مبارکه اسراء هست. بر ما و شما چی میگوید؟ خبر میدهد ای محمد صلی الله علیه و سلم، برای امتانت خبر بده که روز در بین یک جمعیت ملائکه هایم من خبر داده بودم. چی خبر داده بودم؟ اینی جاعل فی الارض خلیفه.
ای جمعیت ملائک آگاه باشین که من در روی زمین یک خلیفه می آفرم، پیدا میکنم. قالوا اتجعل فیها من یفسد فیها و یسفک الدماء. وقتی خداوند میگوید این صدا را من بر ملائکه ها دادم، خبر دادم که من یک خلیفه در روی زمین می آفرم، پیدا میکنم، این ملائکه ها به جانب من گشته گفتند پروردگارا تو کسی را در روی زمین می آفری، پیدا میکنی که آن کس روی زمین را فساد میکند و یسفک الدماء و در روی زمین خون ریزی میکنند. و نحن نسبح بحمدک و نقدس لک. پروردگارا اگر مقصد آفرینش تو حمد و تحلیل تو باشد، ما جمعیت ملائک حمد و تحلیل تو را میگوییم و مانده نمیشویم. قال انی اعلم ما لا تعلمون. خداوند به جانب این ملائکه ها چی گفت؟ ای جمعیت ملائک، آن چیزی را که من میدانم شما نمیدانید. از همین ساعت آفرینش آدم چی شد؟ سر شد. در روی زمین تا آفرینش آدم با قول بعض مفسران جنها زندگی میکردند. شاید که سوال به میان بیاید که این ملائک علم غیب از کجا میدانست که این طایفه انسان، این خلیفه که الحال خداوند بر ملائکه ها خبر داد که من خلیفه را در روی زمین می آفرم، ملائکه ها در حال گشته گفتند که این خلیفه مقصد از خلیفه این حضرت آدم بود. شاید سوال برمیان بیاد که ملائکه ها از کجا می دانستند که آدم در روی زمین را فساد میکند و خونریزی میکند، حالان که علم غیب در نزد خدا هست. مفسران میگویند زیرا که پیش از آدم در روی زمین جنها زندگی میکردند و جنها روی زمین فساد کردند و خونریزی در روی زمین کردند. یا شاید میگه تحلیل دیگری مفسران این است که در لوح المحفوظ جنها خوانده بودند که این سیر، این حالت خداوند در آن لوح المحفوظ کتابت کردگی بود. یا شاید میگن مفسران این که بغیر ملائک اونها میدانستند که همه مخلوقات خداوند در نزد خداوند عاصی و گناهکار میشوند، از این خاطر این سخن گفته بودند. لیکن خداوند چی گفت؟ گفت ای ملائک، گفت آن چیزی را که من میدانم شما نمیدانید. و خداوند به آفرینش آدم چیکار کرد؟ شروع کرد. و خداوند در قرآن خبر میدهد ما آدم را از خاک آفریدیم. حضرت آدم خداوند از خاک آفرینش کرد، پیدا کرد و بعد او مختصرا من بر شما حکایت میکنم و بعد او از پاره از قسم قبرغه چپ حضرت آدم مادر ما و شما ما حوا را هم خداوند پیدا گردانید و هر دو اینها را یک جفت ساخت و هر دو اینها یک جایه شدند و فرزندهای اینها در روی دنیا پیدا شدن گرفت. و خداوند پیدایش آدم هم بسیار خوبه در سوره مؤمنون برای ما و شما حکایت میکند، خبر میدهد که انسان چگونه در شکم مادر آب و تاب مییابد. گوش میاندازیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. ولقد خلقنا الانسان من سلالة من طین ثم جعلناه نطفة في قرار مکین. خداوند میگوید انسان ما از خاک آفرینش کردیم، پیدا کردیم، یعنی سلالة من طین ثم جعلناه نطفة في قرار مکین. البته همه این به یک معنای هست که انسان ما از نطفه آفرینش دادیم. ثم خلقنا نطفة علقة
ثم خلقنا علقة مضغة ثم خلقنا مضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم خلقنا خداوند چی میگوید؟ میگوید خلق کردیم انسان اولا از یک نطفه آبی سفیدی که در رحم مادر پرتافته شد و بعد 40 روز این نطفه، این آبی سفید به یک خونپاره مبدل شد و بعد از آن این خونپاره به گوشتپاره مبدل شد، بعد از آن این گوشتپاره به استخوان مبدل شد. ثم کسونا العظام لحما، بعد از آن ما اطراف این استخوان پر از گوشت ساختیم. ثم انشأناه خلقا آخر، بعد از آن ما ایراد جان در وجود این آدمی که در شکم مادر است ما جان دمیدیم. فتبارک الله احسن الخالقین، چه مبارک ذاتی هست که این گونه انسان خلق می سازد. مفسران میگوید فتبارک الله احسن الخالقین، این آیت وقتی که حضرت رسول اکرم میگه به مردم خبر میداد ترتیب آفرینشی آدم و فتبارک الله احسن الخالقین ناگفته که میگه رسول اکرم خنده کردند. صحابه گفتند باعث خنده چی هست؟ گفت الحال این سخنی که فتبارک الله احسن الخالقین که از زبان عمر صدا داد دوام آیت به همین سخن عمر انجام می‌یابد. حضرت عمر گفتند شکر به سوی خدا که در 4 آیت با خدا چی شدم؟ با خدا در سخن خداوندی پیشگویی کردم که این سخن من با سخن خداوندی راست آمد. وقتی حضرت رسول اکرم که آفرینش آدم گپ میزد، حضرت عمر در آخرش گفت فتبارک الله احسن الخالقین، چه مبارک ذاتی هست که این گونه انسان خوب آفرینش داد که از یک نطفه به خون، از خون به گوشت، از گوشت به استخوان اینا مبدل ساخت، بعدن جان در وجود این چکار کرد؟ پیدا کرد. و همین پیدایش آدم خدا رحمت و مغفرت کند سعدی بزرگوار که حضرت بسیار خوب بر ما و شما باز یک در نظم می‌دارد، میگوید ببین تا یک انگشت از چند و بند به صنع الهی به هم در فکن. ببین تا یک انگشت از چند و بند به صنع الهی به هم در فکن. حضرت میگوید به یک انگشت الهی نظر کنید، یک انگشتی که چگونه که شما بخواهید ملائما قد می شود، نگاه کنید که در یک انگشت چند استخوان پیوست کرد. ببین تا یک انگشت از چند و بند به صنع الهی به هم در فکن. پس آشفتگی باشد و ابلهی که انگشت بر حرفی صنعش نهی. پس انسان به عقل است، میگه سعدی، پس انسان ابله است وقتی که در همین قدرت الهی چکار نمیکند؟ باور نمیکند و تسلیم نمیشود و نمیگوید که انسان از خاک است و نمیگوید که انسان نظر کن که هر یک استخوان پاره که در وجود او هست همه این از قدرت الهی است. ما و شما پیشینیان میخوندیم، یک درس های باطله داشتیم که انسان از میمون است، لیکن الحمدلله که امروز دروازه علم گشاده شد، حقیقت باز جای خود پیدا کرد. ما و شما فهمیدیم که انسان از میمون نبوده است، بلکه انسان خدا خود در قرآن خبر میدهد این من پیدا کردم از خاک، که آفرینش حضرت آدم اولش چی بوده است؟ از خاک بوده است. تأمل کن از بحر رفتار مرد، حضرت میگوید تأمل کن از بحر رفتار مرد که چند استخوان پی زد و وصل کرد. تأمل کن از بحر رفتار مرد، وقتی انسان راه میگردد در رفتار انسان میگه نظر کن که چند استخوان پی زد و وصل کرد. ببین هر یک موشک، هر یک استخوان در حالت قدم زدن چگونه اینش پس میراد، اینش پیش میآید، کدامش در جای خودش استوار ایستادگی است تا که آدم با یک خوب با یک قدم های مستحکمی خواه می دود، خواه می نشیند، خواه راه می گردد. همه اینها را خداوند چکار کرد؟ جا بجا کرد که به گردش کعب زانوی و پای نشاید قدم بر زدن ز جای. حضرت میگه اگر همین استخوان هایی که ملایما قطع نمی شدند، اگر این استخوان هایی که در پای انسان خداوند گذاشتگی هست، اگر اینها
یعنی یک حرکتی نمی داشتن انسان از جاش قدم زدن نمی توانست. از آن سجده بر آدمی سخت نیست که در صلب او مهره یک لخت نیست. بین حضرت میگوید این سجده که شما بر خداوند میکنید که میان خود خم میکنید در رکوع، از آن سجده بر آدمی سخت نیست. برای تو سجده کردن هیچ مشکلاتی ندارد. برای چی؟ که در صلب تو مهره یک لخت نیست. زیرا که اون ستون مهره که خدا برای تو آفرینش کرده است او یک لخت نیست، او یک ستونی راست نیست. 200 مهره بر یکدیگر ساخته است که گل مهره چون تو پرداخته است. حضرت میگوید 200 مهره بر یکدیگر ساخته است. این مهره های ستون مهره را نظر کن که هر کدام این با یکدیگر چگونه یک پیوستی خوبی میشوند و چون گل مهره چون تو پرداخته است، مثل یک گل یک منظره خوبی دارد و هر کدام اون چی می شود؟ خم راست می شود تا انسان خدای خود را سجده کند، تا انسان چیکار کند؟ از پی کار و معیشت زندگیش به آسانی از عهده اینها برآید. رگت بر تنت ای پسندیده خوی، زمین درو 360 جوی. حضرت سعدی میگوید یک بر نظر اندام نظر کن، تو به منزله یک زمینی هستی، به منزله یک زمینی هستی که 360 جوی 360 رگ پیوند در وجود تو حرکت میکنند. رگت بر تنت ای پسندیده خوی، زمین درو 360 جوی. آفرین، هزارها حمد به جانب او ذاتی که اگر انسان آفرینیش نظر بکنی هر یک اعضای او به خدا قسم ما و شما را در حیرت میارند. چگونه یک آفرینش زیبای در وجود انسان خداوند پیدا کرده است. از این خاطر خداوند بر ما و شما خبر میدهد ولقد کرمنا بنی آدم و حملناهم فی البر والبحر و فضلناهم علی کثیر مما خلقنا تفضیلا. به تحقیق من فرزند آدم نسبت همه مخلوقاتی که در روی دنیا دارم از همه اونها دیده مکرمتر ساختم، عزیزش ساختم. ولقد کرمنا بنی آدم، یعنی خداوند مخلوقای زیادی دارد. ما و شما گاه وقت دعا میکنیم 18,000 مخلوق میگیم، در اصل 18,000 مخلوق خدایی البته موجود هست و از بین این 18,000 مخلوق فرزند انسان خدا میگد ولقد کرمنا بنی آدم، فقط و فقط فرزند آدم من در بین همه اینها چیکار کردم؟ مکرم ساختم. از همه این مخلوقات دیده قدر ما و شما در نزد خداوند از همه بالا هست. ما شیء اکرم علی الله یوم القیامت من ابن آدم. رسول اکرم میگوید در روز قیامت از فرزند آدم دیده دیگر مخلوق هیچ کدامش در نزد خدا قدری ندارد. قیل یا رسول الله ولا الملائکه، میگه رسول الله را سوال کردن آیا ملائکه هم دیده از خدا از این فرزند آدم دیده پستر است؟ رسول الله گفتن ولا الملائکه، ملائکه هم در نزد آدم هیچ قدر قیمتی ندارد. در روز قیامت از فرزند آدم دیده دیگر هیچ چیز در نزد خدا، حتی ملائکه ها هم در سینه دوم بعد انسان قرار میگیرند. ان المؤمن اکرم علی الله من ملک مقرب. رسول اکرم میگوید حتی بنده مؤمن فرزند انسان در نزد خداوند از ملائکه مقرب دیده در نزد خداوند نزدیکتر است، با قدرتر است، با فضلتر است. نظر به سوی خود کن که تو جان دل ربایی. نظر به سوی خود کن که تو جان دل ربایی. شاعر میگوید ای انسان نظر به سوی خود بکن، نظر به سوی خود کن که تو جان دل ربایی. مفکن به خاک خود را که تو از بلند جایی. تو زی چشم خود نهانی، تو کمال خود چی دانی؟ چو دور از صدف برون آ که تو بس گران بهایی. حضرت میگوید نه دور قدر دارد، نه صدف مثل تو قدر دارد. تو بسیار یک گران بهایی، تو بسیار یک قیمت بلندی داری، تو بسیار یک فضیلت خیلی بلندی داری.
اگر تو به شرطی که با قدر خودت به این منزلت خودت برسی. در تفسیر قرطبی یا حکایه میارد که در دوره های خلیفه منصور عیسی موسوی گفتگی شخص زندگی میکرده است. این همون خلیفه منصوری هست که ابو حنیفه از دست این کشته شد. در زمانهای همین منصور، همین خلیفه بیرحم، اگرچند که مسلمان بود لیکن ابو حنیفه را مجبور کرد و بر او زهر دادند و حضرت به خوردن همون زهر از این ابو حنیفه که خیلی امام مشهوری هست، حضرت بین برای چی؟ برای آنه که حضرت پیشنهاد کردن منصور که تو قاضی میشوی. حضرت ابو حنیفه قاضیگی را قبول نکردن. قاضیگی را قبول نکردن، زندانش کردن. 4 سال میگه در زندان بود. 4 سال عذابها کشیدن. هر روز میگه در پشت مبارک چند دره میزدن تا که تو چکار کنی؟ تا که تو همین قاضیگی را قبول کنی. لیکن حضرت قبول نکردن. در آخر از دست همین منصور مجبوران چکار کردن؟ یک قدح زهر داده شد و از دنیا گذشت. در دوره همین منصور عیسی موسوی گفتگی میگه در تفسیر قرطبی میگذرد که یک مرد میگه به سوی زن خود گفت اگر تو از ماه دیده زیبا نباشی تو بر من طلاق. وقتی این سخن میگه گفت، این زن میگه چند روز از این مرد جدا شدند، زیرا که این شرطی که این شوهر او گذاشت که تو از ماه دیده اگر زیبا نباشی تو در نزد من طلاق هستی. در حال نزد عالما میگه مراجعت کرد که شوهر من چنین شرطی مانده است که اگر تو از ماه دیده زیبا نباشی تو بر من حرام هستی. چیکار کنم؟ آیا یگان فتوای دارد که ما باز حیات خودمانه از سر نو بنیاد کنیم؟ نزد میگد منصور همه علما جمع شدند و در تحلیل همین مسئله میگد همگی در فکر رفتند و یکی از اینها میگد، یکی از این علما میگه از جای خود خیست و گفت خداوند در قرآن میفرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم صدق الله العظیم. ما انسان در بهترین صورت خلق کردیم. از ماه دیده، از آفتاب دیده فرزند انسان زیباتر است. از این خاطر این شوهری که الحال این شرط بر تو مانده است، این شرط بیکار است. تو از ماه هم دیده زیباتر هستی، از آفتاب هم دیده زیباتر هستی. رفته بی نکاح با شوهری خود چکار کن؟ زندگی کن. یعنی البته این آیات هم دلالت بر این میکند که انسان البته زیبا هست، انسان با قدر هست، با فضل هست. لکن باز ناگفته نماند که در دوام همین آیت خداوند بر ما و شما چی میگوید؟ ثم رددناه اسفل سافلین صدق الله العظیم. همین فرزند انسانی که از همه مخلوقات دیده زیباتر است، با قدرتر است، مکرمتر است، همین در پسترین دوزخ با جاش میکنم. همین فرزند انسانی که این قدر منزلت دارد، این قدر قدر دارد، در پسترین سطح دوزخ باز همین فرزند آدم چکار میکند؟ جایگیر میشود. به سبب چی؟ به سبب آن است که خداوند بر ما و شما میگوید ان عرضنا الامانه علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملناها واشفقن منها وحملها الانسان انه کان ظلوما جهولا صدق الله العظیم. خدا چی میگوید؟ میگوید به درستی این که ما یک امانت داشتیم.
که این امانت بر آسمان پیشنهاد کردیم، بر زمین پیشنهاد کردیم، لکن زمین آسمان به این بزرگی رد کردن، قبول نکردن، این امانت قبول نکردن. وقتی که به فرزند آدم این امانت ما پیشنهاد کردیم، در حال فرزند آدم این امانت قبول کرد. این امانت چی است؟ این امانت خداوند میگوید این احسنت جوزیت و این اسأت عوقبت. اگر شما به عبادت خدا بپردازین شما مکافاتی نیک میگیرین، اگر از عبادت خدا سرکشی کنین شما چی هستین؟ شما در نزد خدا مکافاتی بد میگیرین. این همان امانتی هست که اگر ما و شما همین عبادت هایی که الحال ما و شما انجام میتیم همون امانت است که خداوند به حضرت آدم پیشنهادش کرد. حضرت آدم این قبول ساخت. اگر ما و شما امروز همین امانت خیانت کنیم، بر همین امانت اگر ما و شما این را پسی سر بگذاریم، همون آیتی که خداوند میگوید فرزند آدم در پسترین دوزخ جا میکنم، البته شایسته همون پسترین دوزخ همون بنده ای که از عبادت خدا رو میگرداند سزاوار میگردد. بهاییم بروی اندر افتاده خار، تو همچون الیف بر قدم ها سوار. بزرگی انسان بین. بهاییم بسر اندر افتاده خار، تو همچون الیف بر قدم ها سوار. حیوان میگه نظر کن سعدی که چگونه میگه خدا آفرینش کرده است که سری او دائم بیچاره به سوی پایان خار است، لیکن انسان بین میگه که در بالای قدم های خود سوار است. نگون کرده ایشان از بحری خور، تو آری بعیزت خوریش پیشی سر. بین حیوان بین میگه برای خوردن سری خود بر زمین پایان میکند، نزد مثال طعام میرود، لکن چی هست؟ تو آری بعیزت خوریش پیشی سر. تو باشی طعام پیشی سر میاری، به نزدی لبها و دهان خودت میاری، نه مثل حیوان سر پس کرده و تو از پی طعام شوی. نزیبت تو را با چنین سروری، که سر جز به طاعت فرود آوری. خدا اینقدر زیبندگی و اینقدر فضیلتی که بر تو داده است، و زمین این اگر تو از عبادت خدا که رو بگردانی، از تو دیده دیگر بی‌زیبترین، از تو دیده بی انصافترین دیگر مخلوق سعدی میگد موجود نیست دیگر. ولیکن بدین صورتی دلپذیر، فریبا مباش سیرتی خوب بگیر. حضرت میگوید این بر تو کرده است، تو بر این فریبا مشو، تو بر این چکار نکن، تو بر این فریفته نشو، بلکه سیرتی خوب بگیر، بلکه تو راهی حق بشناس، تو برای حق چکار کن؟ قدم بزن. راهی راست بایدت نه بالای راست، که کافر هم از روی صورت شماست. البته راه راست برای خودت انتخاب کن، راه عبادت برای خودت انتخاب کن، راه خداشناسی را برای خودت انتخاب کن. در این صورت چی است؟ تو بنده همون بنده ای که الحال از آیات ها مکرم بدنی او را شنیدی، تو از اون طایفه هستی. و الا اگر تو به قدر خود نرسی، به این منزلت خود که نرسی، کافر هم از روی صورت شماست. انسانی کافر هم مثل ما و شما هست، اونم مثل ما و شما جسد داره. زندگی مخصوص بهر بندگی است، زندگی بی بندگی شرمندگی است. البته زندگی که خدا بر ما و شما داده است، این فضیلت و این عنوان انسانی که خدا بر ما و شما داده است، اینا همش از برای عبادت هستند. همه این برای عبادت همان ذات یگانه هست. مگر آدمی نبودی که اسیری دیو ماندی، که فرشته راه ندارد به مکان آدمیت. حضرت سعدی میگوید آیا تو همون آدمی نیستی؟ و تو چی شد که تو اسیر دیو ماندی؟ تو فریفته شیطان شدی، تو پیروی شیطان شدی. مگر آدمی نبودی که اسیر دیو ماندی،
که فرشته راه ندارد به مکان آدمیت. اون مکانی را که حضرت آدم، اون مکانی را که رسول اکرم طی کرد و برآمد شب معراج که جبرائیل از او پس ماند، حضرت به اونجا رفته نتانست. جای ده حضرت جای ده انسان رفتگی است، جای ده آدمیت رفتگی هست که فرشته میگه چیکار نکرد؟ رفته نتانست. طیران مرغ دیدی تو زیبای بند شهوت به درآی تا ببینی طیران آدمیه. حضرت سعدی میگوید تو پرواز مرغ دیدی، پرواز پرنده را در آسمان دیدی و همان دلی تو را برد. آیا اگر تو هم از پایبند شهوت به درآی، یعنی تو هم که اگر از راههای شیطانی را برای خودت مسدود محدود اگر بسازی، تو هم مثل همان پرنده در آسمان پرواز کرده میتونی. امروز ما و شما انسانیت، یعنی با یک شکل، با یک چهره های زیبا، با یک لباس های زیبا باید که البته تصور نکنیم، بلکه زیبا و مکرم و معظم در نزد خدا همان کسی هست که او عبادت دارد، در وجود او چه است؟ ترس خدا موجود است و از خدا می ترسد. اون انسان چه است؟ اون انسان در نزد خدا این منزلت هایی که الحال از آیت ها بر شما خواندم، از حدیث ها خواندم، البته همین اون کس موفق است. و الا به این قد زیبا مانو، به این ثروت و دولت مانو، به این مرکب هایی که ما و شما سوار میشیم، البته به این ما و شما هیچ ننازیم، زیرا یعنی انسان به اینها در نزد خداوند شناخته هم نمی شود، در این هیچ قدر و منزلت هم پیدا کرده نمیتونه. یعنی خوش به حال همه ما و شما که همان انسانی که الحال من برای شما معین کردم و برای شما خبر دادم، البته همین است. این یک مختصرا درباره فضیلت و درباره آن وظیفه هایی که انسان بر دوش خود دارد. البته وظیفه همه ما و شما معلوم است. وظیفه ما و شما الحال همین نماز جمعه که شما آمدین، یا نمازهای با جماعتی که شما انجام میتین، یا اینکه روزهای ماه رمضانی که شما میدارین، همه این وظیفه هر کدام ما و شما هست. همین اگر ما و شما انجام دادیم، انشاءالله در نزد خدا ما و شما همان معظم و همان مکرمی که خدا خبر داده است ما و شما صاحب میشیم. الحال اینجا یک چند سوال هاست و چند سوال های دیگر هم در خانه بود، فراموش کردیم بیاریم جواب اونها را بر شما برسانیم. انشاءالله جواب اینها را الحال برای شما میرسانیم. و یک خواهرم از ما التماس کردن الحال که درباره حقوقهای شوهر و حقوقهای زن بر ما کمی حکایت میکردین، یا یک موضوع خاصه برای ما آماده میکردین. انشاءالله البته ما وعده کردیم که ما که به گوش مردم، به گوش این مردها این موضوع را البته رساندگی بدیم. لیکن الحمدلله که امروز در اطراف ما و شما که مادرها جمع میشوند، هیچ کدام شما در هیچ معرکه اگر شما را سوالم که کنند آیا زنها در مسجد رفته نماز جمعه میخوانند، هیچ کدام شما دو دیلگی و هیچ کدام شما یگان در دلتان یگان غم و اندوه را پیدا نکنین، بلکه هزارها بار شکر کنین. شکر کنین که امروز در مسجدهایی که در اطراف ما و شما هست، 6 یا 7 مسجد جامعی که در کلاب ما و شما فعالیت دارد، که در داخل اونها زنها نماز میخوانند، امروز به خدا قسم این شرف است. هزارها بار شکر. علل خصوص من شکرانه میکنم که امروز زنهای ما و شما آمده صدای امر معروف و نهی از منکر میشنوند، در این موعظه های ما و شما اشتراک میکنند. البته آبادی خانه‌ام، آبادی جمعیتم، همش از چی است؟ از زنها عبارت هستند. زن بسیار یک اهمیت کلان در جامعه ما و شما اجرا میکنند. از این خاطر خوش به حال این الحال مادر خواهرهایی که آمدن در نماز جمعه اشتراک میکنند، برابر همین مردهایی که در گردنشان فرض است نماز جمعه خواندن، مثل همین ثواب میگیرند. لکن فقط و فقط از همه خواهرها التماس دارم که همان سطرهای اسلامی که برای نماز جمعه آماده میکنند میآیند، در کوچه هم همین ترک نسازند.
برای در بعض سوالها از من آمده است بعضی خواهرها با سطر میان نماز جماعت میخوانند، نماز جماعت جمعه را میخوانند، لکن در کوچه وقتی که اگر میبرایند سطر اسلامی را ترک میکنند. وقتی سطر اسلامی که در کوچه که ترک شد، این نماز و این عبادت های خیری که این خواهر میکند همش حبطه و باطله میشوند. این نماز، این سطر فقط برای نماز نیست. وقتی که انسان از خانه بیرون شد، یعنی در داخل خانه میتونی که تو یعنی بی سطر نزد خسرت است، خوشتامنت است، نزد ایورت است، نزد شوهرت است، نزد فرزندت است، میتونی ترک سطر کنی. لکن در کوچه و در مسجد برای زنها رخصت نیست که ترک سطر کنند. یعنی همان روی مالی که گردنهای اونها را، پیشای بری اونها را بسته میکند و آن پاچه هایی که البته از بجلک هم پایانتر است میپشاند، این هم در نماز و هم در کوچه برای زنها استفاده کردنش فرض است. مبادایی که اگر در کوچه بغیر سطر اینها اگر حرکت کنند، تمام عبادت هاشون باطله میسازند و بیکاره میسازند. ولی انشاءالله در باب این یعنی قدر زنها در اسلام چه منزلت دارند و چگونه اسلام قدر اینها را بلند کرد، خدا خواسته باشد البته در یگان صحبت های آماده میکنیم. لکن یک برادر بسیار از ما التماس کردند که در نماز جمعه آینده همین جنگ احد که در این شکست مسلمان ها بود، همین بر سمع ما میرساندی، بسیار تاکید بسیار کردند. البته این جنگ خیلی جنگ مشکلی بود. در این جنگ بعد جنگ بدر هست که در جنگ بدر مسلمان ها خیلی یک ظفر کلان یافتند و بسیار یک غنیمتی گرفتند که عدد آنها به 313 نفر می رسید که 70 اشتر داشتند میگد و 2 اسب داشتند و همگی 8 شمشیر داشتند. در عوض 3000 قریشی هایی که از دین محمدی بیگانه بودند به آنها جنگیدند و خداوند به یاردم ملائکه ها اینها را ظفر داد. بعد این جنگ بدر، این جنگ احد چی شد؟ جنگ احد سر زد که البته ما وعده دادیم انشاءالله جمعه آینده در همین جنگ احد برای شما حکایه میکنیم که در اینجا 70 تا از صحابه های پیغمبر خدا هم شهید شدند و سرداری حضرت امیر حمزه عمک پیغمبر خدا. انشاءالله این حکایت جمعه آینده خدا خواسته باشد به سمع شما البته میرسونیم. الحال یک چند سوال هاست، همین سوال ها را جواب بگیم. السلام علیکم دامنای محترم، یک پسرم در تحصیل علم می باشد، در حقش دعا کنید. خدای مهربان جمیع آن فرزندهایی که از جانب ما و شما بیرون از خاندان هستند و در سفرهای تحصیل علم هستند یا برای زندگی بیرون از خاندان شدند، خدای صحت و سلامت برده و صحت و سلامت برگشته به خاندان آمدن خدای موفق شما سازد. آمین و رب العالمین. السلام علیکم دامنای عزیز، همین سوال را پره بر من فهمونید که فوتبال کردن اوبال است یا نه. یعنی فوتبال در اسلام هیچ اوبالی ندارد. فوتبال بازی کردن یگان گناه ندارد. در یگان احادیث های پیغمبر خدا، در یگان سخن مجتهدین ما و شما، در همین 4 سخن یعنی 4 امامی که از ما و شما، در هیچ کدام همین منع فوتبال نآمده است. یعنی بین رسول اکرم ما و شما را ترغیب به سوی چی میکند؟ ترغیب به سوی شناوری، ترغیب به سوی کمانزنی، ترغیب به سوی اسب سواری. یعنی رسول الله میگوید که اینها در شما چیکار کنین؟ اینها را شما بیاموزین. همه اینها عبارت از چی است؟ وقتی انسان اسب میدواند یا انسان، حتی بین رسول اکرم گوشتین میگرفتند و با حضرت عایشه مثل که امروز یعنی 100 متر و 200 متر میدوند، همین مسابقه ها را با عایشه صدیقه حتی کردند. یعنی تمام نوع همین ورزش همش حلال است، هیچ کدامش گناهی ندارد. همه این برای آب و تاب است. از آنه که مثال بچه ما و شما در قد راه می نشیند غیبت میکند، از آنه که مثال فرزند ما و شما به یک کاری مثال عرق نوشی است، کینا تماشاکنی است یا یک کاری بیهوده دیگر مشغول می شود، اگر فوتبال بازی کند چی جای گناهش؟ هیچ جای گناهی ندارد. فقط مانع نماز نشود.
اگر کدام نوع بازی که اگر در ما و شما مانع نماز شد و البته حرام است، کدام نوعش، خواه گوشتین باشد، خواه اسبدوانی باشد، خواه شناوری باشد، اگرچه کردنشان سنت است لیکن مانع نماز که شد حرام می شود. برای همین وقتی نماز است، وقتی ورزش است، مرحمت هیچی عبالی ندارد. اونه که میگویند سر امام حسن و امام حسین است دیگر است، اینا هیچ اساسی ندارند. امام حسین وقتی که قتل کردن سر او را هیچ کس به پای خود زدگی نیست، حتی میزدم این دلیل نمیشد که فوتبال حرام است. او کافر از زدن میگیرد، سر او را، پای او را، جسد او را، اینا معنای او را ندارد که فوتبال ناجایز می شود. و توپ به کله امام حسین چکار دارد؟ السلام علیکم دامنای عزیز. بعد سلام و شما یک سوال دارم، همین سوال را پوره بر من فهمونید که من خفتن را خواندم، در جای درودا قل هو الله را خواندم، همین نماز من قبول شد یا نه؟ البته قبول می شود. اگر انسانی که در جای درودها قل هو الله را هم که خواند، اون نماز قبول می شود، نماز قبول می شود. در نماز او هیچ سهو و خطا هم پیدا نمی شود. لکن این معنای او را ندارد که مثال ما و شما اگر در جای درودها هم اگر سوره اخلاص هم که بخوانیم نماز ما درست شدن میگیرد، یعنی در جای او همین را خواندن بگیریم. البته یعنی در جای اخلاص، در جای درودها اخلاص خواندن سهونش انسان گناهکار نمیکنه، لکن این ما و شما قصدا نکنید، زیرا که یعنی تغییرات در همین موضع ها می شود، اینجا ترک سنت می شود، ما و شما گناهکار میشیم. اگر دیده و دانسته و قصدا بکنید. السلام علیکم بابای حاجی. اولا سلام بر شما، بعد از سلام من میخواهم که یک سوال را بر شما بگویم و شما به این سوال ما پوره پاسخ گردانید. سوال ما این میباشد: بعضی آدمان میگویند که تای کش را تراشیدن اوبال است، بعضی ها میگویند که اوبال نیست. من میخواهم که با این سوال ما پوره پاسخ گردانید. از شما خواهش میکنم که درباره این سوال کمی معلومات میشنیدیم. یعنی زیر کش تراشیدن یا چیدن هر دوش سنت است. یعنی چیدنش هم آمدگی است در حدیث ها، تراشیدنش هم آمدگی است. لکن در تراشیدنش نه، بلکه در تراشیدنش نه و در چیندنش بعض فضیلت ها را رسول اکرم خبر دادند. یعنی اگر انسان زیر کش میچیند، یعنی بینایی چشمش، روشنی چشمش زیاد می شود. گفته پیغمبر خدا بر ما و شما خبر دادند. و الا اگر کسی که یعنی زیر کشم تراشدم در مسئله ها میگذرد، در حدیث ها میگذرد، هیچ اوبالی ندارد، گناهکاری ندارد. کسی میخواهد میتراشد، کسی میخواهد چیندن میگیرد، باکی ندارد. السلام علیکم داملای محترم. حاجی داملا میرزا مراد برادری داشتم گذشته شدند و از او یک دختر و دو پسر باقی ماند. آنها همگی در نزد من تحصیل علم دین میکنند. اولا در حق برادرم، ثانی در حق دختر و پسرانش دعا کنید که صاحب علم عملی شوند. با احترام یکی از مخلصان شما. خدای مهربان اون برادر روح ارواش شاد، قبرش را خدای مهربان پر نور و فرزندهاش پروردگار و علم نافع، علم با عمل نصیب و روزیشان بسازد و دائما دعاگو در حق پدر و مادر و خلق جمعیتش خدا نصیب و روزیش بسازد. آمین و رب العالمین. السلام علیکم داملای شیرین سخن. من از شما خواهش دارم با همین سوال من جواب بده. در مسجد ما در نماز خفتن امام نبود، ما 10-12 نفر بودیم، یگان کس پیش ندر آمد نماز بخوانیم. ما در بین ما یک طالب علم بود، ما با وی گفتیم خیز نماز را بخوان. گفت هر کس خودش طاقه بخواند. پیش در آمدنی کاری آسان نیست. نماز را هر قدممون طاقه خواندیم. یک خیل
نماز را میخوانم، نماز خواندگی ما جایز است یا نه؟ یعنی مقصدش یعنی در نمازی با جماعتی که در مسجد جمع شدن، یک طالب علم هم در بینشان بوده است، لکن وقتی که پیش گذراندن طالب علم به عهده نگرفته است که امامتی کاری آسان نیست، بلکه هر کی یعنی تنها نماز بخواند، البته همون طالب علم در این معرکه گناهکار است، زیرا که نماز با جماعت این با آیات‌های قرآنی و با احادیث‌های صحیح پیغمبر خدا چقدر تأکیدات سختی در نماز با جماعت آمدگی هست. وقتی طالب علم که اگر فتوا میدهد که هر که تنها بگذارد، پس مثال از مردم عامی دیگر ما چی جای طلب کنیم؟ وقتی طالب علمی که شدی، یعنی بین در بین جماعت اگر همه نادان باشد، یکی از همون نادان ها میتواند که پیش درآید. برای همون اهل جماعت کسی که بهترشون باشد، یعنی نماز همش به سبب همون امامشون درست میشی. این که طالب علم بود افضل بود، باید که نماز جماعت ترک نمیکرد. یعنی مادامی که خود ترک کرده است و دیگرها را البته باز دلالت کرده است، در اینجا چی می شود؟ البته گناهکار می شود. من افتا بغیر علم کان اسم علی من افتا. پیغمبر میگه کسی فتوا میدهد در مسئله که علم در او ندارد، چه هست؟ در نزد خدا در فتوای دادگیش مسئول است و گناهکار است. در هر جا که اگر 2 نفر که باشه، نماز جماعت برپا کنید. حالا که مثال 3 نفر و 4 نفر و تا 12 نفر جمع شد، نماز جماعت شما ترک نکنید. این رسول اکرم میگوید کسی که اگر با خوبترین وجه طهارت میکند، بعد آمده از پس امام نماز با جماعت میخواند، فقط استحق رحمت الباری، اون کس در رحمت خداوندی چی شد؟ غرق شد و رحمت خداوندی بالای سر اونها میبارد. این نماز جماعت اینقدر فضیلت و اینقدر افضلیت های خیلی زیادی دارد. از این خاطر کدامت که نباشین، اگر کمی بهتر از همون قوم باشین، پیش در آمده نماز مردم بخونین، انشاءالله ثواب میگیرین. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا از ثواب و فضیلت های این نماز جمعه که الحال بندگانت انجام میدهند، همه اینها را خدایا برخوردار بسازی و مراد و مطلوب و مقصودهایی که در دل دارند خدایا با فضل کرم خود برآورده خیر بسازی. و خواهر و مادرهایی که الحال در این نمازهای ما و شما اشتراک دارند، اینها را پروردگار مهربان همگی را عمر دراز، وقتی سفید نصیب و روزیشان بسازی. جمیع آن ثواب، آن مکافات هایی که در نماز جمعه هست، در مسجد هست، خدایا بر این مادر و خواهرای ما و شما نصیب و روزی بسازد. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. حتی سلامت بدنهای ما را نگه بدار. خدای مهربان تا دم آخر شنوایی ما را از ما جدا نساز. خدایا تا دم آخر بینایی ما را از ما نگیر. اللهم انا نعوذ بک من الکفر. پروردگارا از کافر شدن در دین تو ما را و اولاد ما را خدایا نگه بدار. اللهم انا نعوذ بک من عذاب القبر و من فتنة المسیح الدجال. پروردگارا ما را از عذاب قبر، از فتنه هایی که در داخل قبر هست خدایا نجات بده و خدایا از دجال و از پیروی دجال پروردگارا ما را نگه بدار. اللهم اعن علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. اللهم صل و سلم و بارک علی. پروردگارا تا جمعه دیگر این جمعیت ما را صحت و سلامت و در قید حیات خدایا نگهشون بداری، طاعت عبادت هاشون باز هم از این هفته دیده زیباتر بسازی و درگاهت خدایا مقبول بسازی. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم. داملای بی نهایت عزیز و گرامی برای تمام مردم تاجیکستان.
ما یک گروه مخلصان آواز شما و موعظه های شما از دوشنبه در مسجد ما حاضر 75 کسیت شما وجود دارد. هر بیگاه گوش میکنیم. شما گفته بودید که من درباره کبر و حیات حضرت ابوبکر، عمر، عثمان، علی صحبت میکنم. داملای عزیز، ما به صبرانه منتظر این صحبت هاییم. خداوند شما را از تمام مهربانی هایش بهره‌ور گرداند که ما از زبان شما تا امروز فقط حقیقت اسلام را شنیده ایستاده ایم. شهر دوشنبه انشاءالله خدا خواسته باشد، یعنی بعد انجام دادن این سوال و جواب ها، ما یک موضوع داریم در باب عرق نوش ها و کسانی که به مردم عرق می دهند، در معرکه های خود عرق دارند. اینها در چی وعیدی سخت از جانب پروردگار است. انشاءالله این صحبت ها را بهر شما میکنیم و خدا خواسته باشد بعدش انشاءالله موضوع کبر است که همون بنده هایی که امروز تکبری میکنند، چی در نزد پروردگارشان چی در نزد بندگان خدا که خیلی هوا بلند هستند، آنها را اسلام چگونه مذمت میکند و بعدا خدا خواسته باشد از این 4 یار پیغمبر بهر شما البته صحبت میکنیم. و این برادرای هستند که یک سوالهای زیاد از دوشنبه آمدگی هست، میخوام اینها را بهر شما برسانم. سلام حاجی شیرین سخن که فخر مردم کولاب ما هستی. ما یک گروه مخلصان شما از شهر دوشنبه بازار کاروان. یکم سوال میگویند که نیت کردی کاری نیک نیت قبول می شود. آیا نیت در اسلام هست یا نه؟ درباره نیت کمی خبر می دادید. برای اینکه شخصی در مدرسه می خواند و ما گفت که شخصی که نیت کرد که از زنش جدا شدن می خواهد، در حال نیت قبول می شود یا این حقیقت دارد که همان شخص از زنش جدا می شود؟ آیا در اسلام در این باره نیت حدیثی هست که از زبان شیرین شما می خواهیم شنویم؟ از شما عذر می خواهیم. یعنی اگر شخصی که نیت کند که من از زنم جدا می شوم، این معنای او را ندارد که وای از زنش جدا شد، زیرا که جدا شدن این فقط و فقط به همون لفظ است. وقتی تا کلمه طلاق را اگر مرد استفاده نبرد، این حالت در بدلش اگر نیت هم که کند، این نیت دل اعتبار نیست. اگر چنده که در اسلام، یعنی ما و شما میخونیم البته نیت در اسلام وجود دارد، چگونه که تمام کتابای احادیث پیغمبر وقتی که ما اگر ورق میزنیم، اول احادیث های پیغمبر سر میشود انما الاعمال بالنیات. این از جز از این نیست که همه عملهای شما وابسته به نیتهای شماست. یعنی هر عملی را که ما انجام میدهیم وابسته به نیت ماست. مثلا اگر شما به نماز جمعه آمدید، نیت شما چی نیت است؟ اگر ادای نماز جمعه باشد، خدا ثواب جمعه را به شما میدهد. اگر نیت شما برای ادای جمعه نباشد، بلکه یگان نیت دیگری داشته باشید، برای خبرگیری یگان رفیقتان آمده باشید، برای خبرگیری یگان خیش و تبارتان آمده باشید، یا برای که کو گوش کنیم در مسجد چی میگن، برده این خبرها را در یگان آدم با افلاس دیگه برسانیم، یعنی نیتون چی نیتی که باشد، همون نیت در شما سزاوار میشوید. لکل امرئ منهم ما نوا گفت از پیغمبر، از برای هر شخص میرسد آن را که نیت میکند. اگر شما در خانه یک گاو ذبح میکنید، به مردم خام تلاش مثال تقسیم میکنید، چی ثواب کلانی دارد؟ اگر نیت شما از برای خدا باشد. نیت اگر ریا باشد، خودنمایی باشد، نشان دادن باشد، شما همون نیتی را که کردین همون سزاوار میشوید. یعنی چی نیتی که به دل شما میگذرد. لیکن در مسئله طلاق این نیت اعتبار ندارد که انسان اگر در دلش نیت کند که من مثال زن من 3 طلاق گفته، اگر به دلش همین نیت گذراند، زنی او 3 طلاق نمی شود. زیرا این طلاق
و دیگر معامله های سودایی همه وابسته به نطق هستند. یعنی تا اگر از زبانش نکشاید اینجا طلاق واقع نمی شود. ببین بعضی آدمی هست که حتی 1 سال 2 سال از خانه بیرون می شود، همان زن هیچ کس طلاق گفته نمی تواند. یعنی او زن حتی که طلاق شده هم نیست تا وقتی که همین شوهر اگر همون لفظ طلاق استفاده نبرد. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، ما از شهر دوشنبه و نماز آمدیم. ما از شنیدن امر معروف شما خیلی چیزها را آموختیم. شما در یکی از سبت‌های خود گفتید که با همسایه‌های خود خیر و سخاوت کنید و نیک باشد. ولی همسایه‌های ما پدر مرا سال 1993 در ماه شریف رمضان به یگان سبب به قتل رسانیدند. من چی خیل با ویها معامله کنم؟ خود بگویید و در حق پدرم دعا کنید و خدا شما را نگهبان باشد. حاجی میرزای شیرین زبان، نویسنده صلاح الدین. یعنی خداوند این پدر را رحمت و مغفرت کند و گورش را خدای مهربان پر نور بگرداند و این فرزنداش خدای مهربان اهل هدایت گرداند. و به این برادر ما چی گفتنی هستیم؟ البته دیگر خداوند آن سالهایی را که در اینجا این برادر یادآور کرد، خدای مهربان هیچگاه این حالتها را دیگر بالای این مردم تاجیک نآورد که خیلی حالتهای ناخوبی بود که همه ما و شما از حالتهای ناخوب این چشیدیم. خیلی آزرده شدیم، خیلی مانده شدیم. چی بی‌عدالتی ها، چی اوباشی ها البته در این سالها سر زد. الحمدلله که الحال این آرامی و این یکدیگر فهمی که در بین ماست، هزارها به سوی پروردگار شکرانه کردن در کار. لیکن این برادر باید که این همسایه هایی که به قتل این پدر این جوان دست زدگی هستند، اسلام البته همه وقت بخشش را دوست می دارد. همه وقت بخشش را دوست می دارد. اگر این همسایه ها اصلاح شده باشند، امروز نمازخوان باشند، اگر امروز پشیمان شدگی باشند، باید که این برادر یعنی از گناه اینها گذرد و اینها معامله کند همچون همسایه. چگونه که پیغمبر خدا را اگر شما جنگ احد اگر یاد داشته باشین، چی پیشانیش زخمی کردند، چی ابروهای ایشان زخمی کردند، چی دندان مبارکه، چی رخساره های مبارکه همه را خونشار کرده بودند. لیکن وقتی که آن اسیرهای را که در این جنگ احد به دست آمده بود در دست مسلمان ها اسیر آمدن، رسول اکرم گفتن با این اسیرها معامله خوب کنید. یعنی هیچگاه امر نکرد که این اسیرهایی که اینها سبب شدن و چهره من خونالود شد اینها را همه را به قتل برسانید، نگفت، بلکه با این اسیرها گو معامله خوب کنید، زیرا اینها نفرهایی هستند که نمیدانند، آن چیزی که میکنند از روی نادانی کردند. یعنی این شخصانی که امروزم آن روزم دست مثال به قتل زدن، چی مثال خانه یک آدم حرام کردن که امروز من میدانم بعضی از اونها را که باور کنین در قطار شما نشستگی هستند، نماز میخوانند، از همون سالها و از همون کارهای خود خیلی پشیمان هستند، خجالت هستند. انشاءالله خداوند گناه های اینها را میبخشد. خود پشیمانی را پیغمبر خدا گفته است این کفارت گناه است اگر پشیمان شده باشند. لیکن این برادر ما هم باید که گذر کند، باید که بخشش کند و با این همسایه ها معامله خوب کند. لیکن پدر ای انشاءالله از دست این گناه اگر شخصان هم که به قتل رسانیده شده باشد، این یک درجات خیلی بلند بردگی هست. باید که این هم البته فراموش نکند. یا اگر نظر کنیم ما و شما، وحشی حضرت امیر حمزه را به قتل رسانید، اما که پیغمبر بود. وقتی که ایمان آورد پیغمبر خدا با او چیزی نگفت، با او چیزی گفته نتوانست، زیرا وی دیگر ایمان آوردگی بود.
من یکی از مخلصان شما از شهر دوشنبه ثبت آواز دارم و کسیته های شما را هم میفروشم. آیا بگویید که باز کسیته های حافظ ها را هم میفروشم؟ کار من خطا هست یا راست؟ و شما چی میگویید در این باره؟ یگان سخنی بگویید. و من 100 سامان برای مسجد خیر کردم. در آخر در حق من دعا کنید تا که خداوند گناه های مرا ببخشد که خیلی بنده گناهگارم. سوال: آیا آدم های چشم میکنند میگویند که چشم او را میرسد، آیا حقیقت دارد؟ در پناه خدا باشید. حاجی میرزای شیرین سخن، نویسنده رستم از شهر دوشنبه. این یکم سوالی که مثال کسیته های دیگر حافظ ها را میفروشد، اگر اونها سرودهایی باشد که برای بگیم بهبودی اخلاقی امروزه ما و شما نباشد، یعنی اونها چنان یک طربی داشته باشند که انسان در یک هیجان بیارد، اونها را چی گوش کردن و چی فروختنشان حرام است در اسلام. اونها جایز نیستند. حتی که اگر از این گونه کسیته ها اگر استفاده برن، پول وی هم حرام است برای او. اینش حقیقت اسلام است. لیکن شعرهایی باشد که از غزلهای عبارت باشد، شعرهایی باشد که بسیار یک تربیه خوبی اگر در داخل اونها وجود داشته باشد، اینها را گوش کردن فروختن باکی ندارد. چشم حقیقت دارد یعنی البته حقیقت دارد. پیغمبر خدا گفتند العین حقون، چشم حق است گفتند، یعنی چشم البته زهر چشم میرسد. و اگر ما و شما آخری سوره نون هم که خوانیم، تفسیر همین ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ان یکاد الذین کفروا لیذقونک بابصارهم لما سمعوا الذکر و یقولون انه لمجنون. انا همین آیه حسن بصری میگوید که خاص در بابی چشم آمدگی هست که آخری سوره نون است، از پاره 29 از قرآن است. و حتی حبیب خدا حدیثی دارد که چشم بعضی از آدم ها را در قبر جا میکنند و چشم گفت از پیغمبر بعضی از اشتر را در دگ جا میکنند. این حدیث پیغمبر است که چشم اشتر را در دگ و انسان را در قبر جا میکند. یعنی البته زهر چشم وجود دارد، لیکن برای این مردم ما و شما مهره چشمی میگرفتند که یک بگیم کدام انسان اینا را دلالت کرد در یک شرک که خیلی گناهگار کلان میشوید. اونا هیچگاه شما را از چشم نگاه نمی دارد، شما را یگانه از چشم نگاه می دارد. شما فقط سوره آیت الکرسی را خوانین، سوره های قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس خوانین، در داستاتان بدمین، در تمام وجودتان مسح کنین، انشاءالله خدا شما را از تمام چشم نگاه می دارد. لیکن اگر شما اینا را استفاده نبرین، بلکه ما و شما چوی توغ میگیم و بعضی چوی ها را میروان از مزارها و دیگر میارن، اینها در یک باره گناهگار میشین. شما چشمی که نمیرسیدگی باشد شما در چشم میرسد، زیرا اینا بیچاره خودشون حمایت کردن نمیتونن. با اینها صاف تماما اخلاص نبندین، اینا از شرکیات هستند، شما بسیار گناهگار میشوید. باور کنید از همین صحبت های در همین مسئله ها که ما بسیار صحبت میکنیم، بسیاری گپ ها هم که به ما میرسد، میلش به ما هم که رسد، تا که شما اگر اصلاح شوین انشاءالله ما در تمام اذیتش راضی هستیم، اگر به شرطی که شما از حقیقت این صحبت ها برخوردار شوید. نکنید اینها را. دیروز یک جوان خانه آمده است، باور کن حالت او را هیچ تصور کردن نمی شود. خیلی حالت وزین، خیلی بیماری سخت بیچاره را فرا گرفته است. من گفتم چی تبابت کردی؟ گفت همون مزار در یک ملا هست. گفت کی که میرم، گفت از همون خاک همو یک جاروب دارد، گفت همین پشتای مده، گفت میمالد، گفت میشکد، گفت
و مرا مهلت داده است که 20 روز بعد تو شفا میابی. همین دروغ ها چی لازم هستند؟ من اون جوان گفتم نخواه که تو اینقدر صحبت میکنیم و اینقدر از این خبرها خبر میتیم، تو کجا را گوش میکنی؟ اون بیچاره‌ای که در دستش جاروب دارد یا مثال تر به این کارهای شرکیات دلالت میکند و احتیاج هم 5 سامان و 10 سامانی تر دارد، اون بیچاره همه فکرش بس همون پولی ته هست و پروای شفای ته هم ندارد. شفا در دست او هم نیست. آخه بدنت میسوزد، درمند است. الحمدلله امروز بیمارخانه ها رفته در طبیب ها نشان بتین. آخه میبینی که یگان زیان است. الحمدلله امروز جوانهایی هستند که از قرآن آیت قرآن میخوانند، اونها را بیار تا که مثال قرآن قطعی تو را شفا کنند. خدا رحمت کند همین مزارها را. سلام داملای خوش زبان حاجی میرزای محترم. بعد از سلام این که من یک مادر علم دیده، من دخترم را به شوهر دادم. بعد چند حادثه رخ داد که از حکم شرعی چنان بیرون است که حتی زبانم بر گفتن او نمیپیچد. خسور این دختر با اون نیتی بد میکرده است. پسرش از این اخلاق پدر درکدار شده مدتی 4 سال است که برآمده به روسیه رفته است. بعد من به خانه دخترم رفتم، دیدم که خسور او را بوسه میکند. گفتم این چی واقع است؟ دخترم به من گفت که این نیتی بد است. برای همین شوهرم برآمده رفت و گفت که من دیگر از خصلت بد پدرم دیگر بر نمیگردم. من دخترم را گرفته به خانه‌ام آوردم. شما عالم شناخته در این موضوع چی میگوید که 4 سال هست که دخترم در خانه هست، شوهرش جوابش را نداده است. آیا حق دارد که به شوهر برآید؟ شما در این باره چیزی میگفتید؟ التماس در این باره جواب مفصل دهید که ثبت کسیتوی شود که ما یک گروه مخلصان شما از شهر دوشنبه، ما شکر خدا میکنیم که چنین پیشوا را خدا نصیب ما کرده است. ما همیشه ثبتای شما را گوش میکنیم و از چندین راههای بد گشتیم. خدا عمر شما را دراز و علمتان را زیاده گرداند. خدا حافظ حاجی محترم. یعنی البته ما در این موضوع ها صحبت ها داشتیم. من چندین بار چی در باب ساتر، چی در باب خلوت کردن و چی در باب قبول مهمان از جانب زنهای ما و شما چندین بارها صحبت ها داشتیم. البته پیغمبر خدا به حکمت نگفتند، در حدیث های فراوان برای ما و شما خبر میدهند لا یخلون رجل بامرأة الا کان ثالثهما الشیطان، که این حدیث ترمذی است. هیچگاه زن همراه زن هیچگاه خلوت نکند یک مرد بیگانه، زیرا یقین داند که سیوم اونها شیطان است. هیچگاه باید که زن یعنی با مرد بیگانه، چگونه ای که امروز زنهای مردم ما و شما مبتلای این بلا هستند و عاقبت به این خیلی حالتهای ناخوب دوچار می شوند که دیگر افسوس میخوریم، دیگر هیچ فایده نمی کند. این پیغمبر خدا میگوید شما هیچگاه حق ندارید چی برادرش باشد، چی خیش تبارش باشد، با زن در یک خانه تنها نشیند، زیرا که سیوم شما شیطان می شود. گفت پیغمبر و شیطان در هر یک رگ و خون شما بی نهایت تیز حرکت میکنند. بینید این حالتی که هست، باور کنین گفتی این مادر زبان انسان نمیپیچد. چه یک حالتی خیلی شرمندگی چی دنیا و چی آخرت است. از پشت چیز؟ از پشت آن است که خسر با کیلین شاید در یک خانه تنها ایستادگی باشند. بینید این حالتی که هست، باور کنین
گفتی این مادر زبان انسان میپیچد. چه یک حالت خیلی شرمندگی چی دنیا و چی آخرت است. از پشت چیز؟ از پشت آن است که خسر با کلین شاید در یک خانه تنها ایستادگی باشند و این حالت در او پیدا شده باشد. بسیار احتیاط کنید جوانای عزیز و پدرای مهربان. زن ما و شما حقوق ندارد رفیق ما و شما را مهمانی کند. حقوق ندارد که وی مرحمت گفته و به خانه درآرد همراه او نشیند. حتی در یک حدیث پیغمبر خدا گفتم ایاکم و الدخول علی النساء، مردم گفت احتیاط کنید زنهایی که در خانه تنها باشند شما در اون خانه ها وارد نشوید. چی گفتند در دوام صحابه ها؟ فقال رجل یا رسول الله ارأیت الحنو، بچه عمکش چی؟ بچه تقاش چی؟ همسینفاش چی؟ پیغمبر گفتن الحنو الموت. اگر اینها گفت نزدیک شود تصور کنید که این یک هلاکت است. با اینها گفت تیزتر باز حادثه برپا می شود. یعنی اون مردی بیگانه گفت از این ده گفت بیخوفتر است، زیرا که این زن شاید که جرأت نکند که پیش این مردی بیگانه درآید، لیکن وقتی بچه عمکش باشد، بچه تقاش باشد، همسینفش باشد، این زن با طریق اولاد در نزد او رفته می نشیند، با او هم صحبت می شود. برای همین اگر ما و شما ذره ناموس اسلامی داشته باشیم نگذاریم. این جایز نیست در اسلام. برای چی ما این سخنها را میگیم؟ این عاقبتش در ما و شما آمده رسیده ایستاده است. این فقط میتواند این مادر رفته در مفتیات مراجعت کند، یعنی اداره دادن فتوای طلاق است. این 4 ساله که این جوان و این همسرش نگاه و بین نکرده است، این در همون مفتیات اگر مراجعت کند اون جوانها برای این خط طلاق میدهند که در این مدت وقتی که شوهر که اگر هیچ نگاه و بین از جانب او نشود، اونجا در فتوا در اونها حقوق دارند، می نویسند در دستش می دهند. از روزی که وی می نویسد البته حکم طلاق واقع می شود. اون عده می پاید، 3 حیض کامل نگاه می کند، بعد او می تواند که شوهر کند. این یگانه فقط همون جای حل کردنش فقط مفتیات است. السلام علیکم داملای عزیز، ما در یک پنجشنبگی اشتراک میکنیم، فقط شیر برنج میکند از حساب نارسایی هایش و یک ملا داریم اون میگوید که پیش این شیر برنج خیزه. آیا این درست است یا نه؟ باور کنین چی برای همین ملایی که بیچاره همون یک شیر برنج مانده است، با همون یک شیر برنج همون هجوم کرده 5 کس 6 کس، همین حلال است برای همون ملا؟ آی ملا هم نیست بیچاره، اونا را شما ملا نگین، اونا گناهگار میشوین شما. اون ملایی که فقط پیش همون شیر برنج میخیستگی باشد و همون ملای شیر برنج است، اون ملا نیست. وای یکمش پیش شیر برنج خیستنش چی معنی دارد؟ گویا که پیغمبر شیر برنج خورده باشد. در یگان حدیث نآمد از پیغمبر شیر برنج خورده باشد. پیش شیر برنج نخیزین، بلکه این ملا خوب میشد که مردم هم میخیزانید، از جاش میگفت اینجا دیگر جای خوردن طعام ما نیست، بگذار بیچاره هم شیر برنجی که دارد با همراهی فرزنداش خورد. اون مادر فیراد میکرد، میفهمانی این از دستور اسلام. از حساب انمین گونه ملاها بیچاره امروز فکر میکنه مردم که همه همین مراسم ها از اسلامند، اینا از اسلام نیستند. اینا را انمین گونه ملاها در گردن مردم بار کردگی هستند. اسلام هیچگاه برای ما و شما وزنینی نمیخواهد.
هیچگاه نمیخواهد که بیچاره به یک شیربرنج مانده باشد همون را به مردم ده، بلکه اسلام ما و شما میگوید اگر همون آب و نانی که وی یافته است با مقداری که کفایت کننده برای فرزنداش است، اگر همراه فرزنداش خورد روحی همون پدر و مادر شاد می شود. اینقدر وزنینی ها، اینقدر مشکلات ها بالای همین مردم آوردن چه حاجت است؟ اینا از اسلام نیستند. ممکن نیست پیش هیچ نه شیربرنجش خیزین نه پیش دیگرش، بلکه توانین همون معرکه را ترک کنین، انشاءالله ثواب میگیرید. بگذار همون ملا بیچاره خودش خوردن گیرد، شما روین. سلام ای پیروی دین مبین اسلام حاجی میرزای عزیز، من یک سوال دارم که برادر من حق دارد که زن مرا زند، که زیرا میگوید که من حق دارم، چی کار کنم؟ با همین کار سبب شد و زندگی من ویران شد. حقیقت این را به من بیان کنید. من یک مخلص شما از ناحیه ورزاب شهر دوشنبه هستم. دوم سوال، پدرم از مادرم جدا شده است، وی زن دارد، از ما جدا می باشد. به من زکات دادن جایز است یا نه؟ برای آنکه زندگانی را من با همراهی مادرم دادرانم پیش برده ایستادم. اینجا یکم سوالش جواب میگوییم. البته برادر او حقوق ندارد که زن دادرش لطقین کند، یعنی بالای اون زن فقط شوهرش حق دارد. اعظم الناس حقا علی المرأة زوجها، گفته است پیغمبر، بزرگترین حق بالای همون زنها فقط شوهرها دارد. یعنی از تمام پستی و بلندی این زن فقط شوهر پرسیده می شود. از این خاطر این حقوق ندارد که زن اون برادرش لطقین کند. و این پدری که اگرچند که وی زن گرفته است جدا هم که شده باشد، فرزند حق ندارد که به پدر خود زکات دهد یا به مادرش زکات دهد، یا پدر و مادر مالدار باشد فرزنداش زکات دهند. این درست نیست در اسلام. فقط زکات دادن میتواند برادر دهد، برادر خواهرهاش دهد، یا خواهری به دولت باشد میتواند که مثال خواهر و اپش زکات دهد. بین فرزندها دادن زکات جایز، لیکن بین پدر و فرزند یا بین دختر و مادر این در اسلام درست نیست زکات دادن. در پهلوی ما کسیته فروش است که دائم کسیته های شما را میماند و ما گوش میکنیم. شما یک ثبت خود گفتید که بچه بیزن علم داشته باشد پیش در آمدنش جایز است، ولی یک معلم میگوید که بچه یاش را ممکن نیست پیش در آمدن و میگوید که این ملای شما حاجی میرزا حزب تحریر است و تا روزی که هستیم آن چیزی که مسئله که هست انشاءالله ما حقیقت به گوش شما میرسانیم. امروز هر کس هر چی میگوید، ما را سلفی هم میگویند، ما را تحریری هم میگویند و دیگر مسئله های زیاد. باور کنین یک چیزهای میشنویم که همش تهمت است. الحمدلله از همه این ما الحمدلله خالی هستیم. ما آن چیزی که هست در آیت های قرآن، آن چیزی که هست در احادیث های پیغمبر خدا، آن چیزی که هست در مسئله هایی که ما و شما میخونیم از مذهب ابو حنیفه، ما همون به سمع شما رسانیده ایستادند. از همه این تهمت ها هستند. این هیچ کدامش حقیقتی ندارد. اگر کدام اونها را شما دریاب میکنید پیش من بیارید مثال اثبات کند، بعداً گوش کنید خان چی مثال چی جواب میگیرد و چی میگوید. دروغ است. و بچه بیزن حق دارد که پیش در آید. اگر عالم باشد حقوق دارد که نماز مردم خوانده دهد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حاجی میرزا، از شما میخواهم که درباره حجاب موضوع میگذرانید در جمعه های نزدیک. خدا خواسته باشد انشاءالله این موضوع هم در فکر ما هست که در باب حجاب، در باب لباس زنها هم انشاءالله یک صحبت میکنیم. دوم اینکه درباره ترجمه سوره قاف
موضوع میگذارانید که آن حالت این دنیا و آن دنیا را بیان میکند. از زبان شیرین شما شنیدن میخواهیم. سوم سوال این که منزل بابای آدم علیه السلام و مام حوا در کجا واقع است؟ در قصه نوح علیه السلام آمده است که خداوند با وی امر کرد که آنها را در کشتی خود بار کن تا که آنها را زیر آب نماند. بعد از اینها آنها را کجا بردند؟ از شما عذر بسیار میخواهم که با این سوالهایمان شما را غم و دقت میدهیم. ما مخلصان اشدی از بازار کاروان در حق ما دعای خیر کنید که خداوند قلبهای ما را ممنوع از نور و یقین از ایمان بگرداند. خداوند عمر شما را دراز بگرداند. دوستداران شما نصرالدین و رستم و نام رستم خوب است یا نه؟ مرا ببخشید حاجی شیرین گفتار. در اسلام بهترین نام عبدالله و عبدالرحمن است. بهترین نام همون نامی هست که با عبد اگر شروع شود، یا نامهای پیغمبر ما و شما به نام یاسین و احمد و محمود و اینا بهترین نام ها هستند. منزل بابای آدم در اصل در تاریخ ها میگوید، چه تاریخ تبری هم میگوید که وقتی که دنیا زیر آب میمان، خداوند به نوح امر کرد که حضرت آدم استخوانهاش با همراه مام حوا بگیر تا که این آبی که دنیا را میگیرد این آب مقرری نیست، این بلکه آب عذاب است. یعنی این عذاب دارد تا که اینها از عذاب پروردگار خلاص شوند و اینها را همراه خود ببر. در اون تاریخ ها دیگر نگفته است که یعنی بابای آدم و مام حوا در کجا است، لیکن اینجا حاجی های هستن که زیارت کردن میگویند که در هندوستان است. یک حاجی دیگر او روز آمدن ما را زیارت، گفتن بابای آدم در بیت المقدس ما زیارت کردیم. برای همین من نمیدانم در کجاست، لیکن بسیارتر مردم میگویند که در همون هندوستان هستند. شاید دانستنش به ما و شما قدر شرط هم نیست. جایده باشن، خدا رحمت و مغفرت جان. السلام علیکم داملای شیرین بیان. من یک نفر مخلص شما از شهر دوشنبه. من با نزدیکی آیله دار شدم و میخواهم در حق آیله ما دعا کنید و خود من دانشجو می باشم. با احترام ایشان جمال الدین. خدای مهربان این حیات این ایشان جمال الدین پرفیض و پربرکات کنه و خداوند فرزندان سالم و صالح نصیبش بگرداند. آمین یا رب العالمین. سلام حاجی محترم که فخر کلاب ما می باشید. بعد السلام این که درباره مائندرها یک جمعه خود را که خیلی وقت زیادی خود را صرف می کند صحبت می کردید که مائندرهای بیرحم برای پسر و دختران همان شوهر اوست معامله بد می کنند و تنگروی ها می کنند. صحبت شیرین می کردید، زیرا همان طفل ها گناه ندارند. این برای این گونه زنها تأثیر می بخشید و از یزدان پاک سلامتی شما را خواهانم و در حقمان دعا کنید که بنده گناهگاریم و خداوند گناه های ما را مغفرت کند. التماس دعا کنید خداوند گناه های این بنده را مغفرت بگردانی و خدا از جمیع آفتها در حفظ امانش نگه بداری. آمین یا رب العالمین. و درباره مائندرها که البته امروز همه شما میدانین وقتی که یک مرد زنش از دنیا میگذرد، یک زن میگیرد، اون دیگر چنان معامله دارد که مجبور می شود این مرد از همه فرزندهایی که در خانه دارد از همه اونها گذر کند برای خاطر همین زن. برای خاطر این زن از 5 فرزند است، 6 فرزند است، چندی که باشد همه اونها را پیش میکند و همون خانه را صاحب می شود. لیکن این خطا هست در اسلام. این بسیار خطای کلان است. اگر همون زنی که اگر خدا ترس باشد و زنی کردنی باشد، هیچگاه این شرط ها را نمی ماند که این فرزندات از خانه بیرون کن بعدا من همراه تو زندگی میکنم. یعنی هیچگاه تو را نمی خواهد او، بلکه همون خانه تو را می خواهد. در اصل اون طفل ها و اون کودک ها چی جای گناه، چی گناه دارن اونها برعکس بیچاره احتیاج دارن در آغوش گرم مادر استادن را. اونها همه دل شکسته شدند. اونها را تا جای این مادری که آمد همچون مادر باید نوازش کند، باید که پرستش کند.
باید برای اونها دلتیی کند. رسول اکرم میگوید انا و کافل الیتیم هکذا و اشار بالسبابه والوسطی. گفت از کسی که اگر حال یتیم ها را غمخواری میکند، کسی اگر سر یتیم ها را دستمال میکند، یقین داند که مثل انمین 2 انگشت بر من در روز قیامت نزدیک است. پیغمبر خدا احترام یتیم ها میکردند، بی کس ها را پشتیبان میشدند. برای چی پیغمبر خدا ببینید فقط زنی که گرفته است، هیچ کدامی اون دختر نبود بغیر عایشه، همه اونها صاحب فرزند بودند. به خاطر نوازش فرزندای اونها را نکاح کرده گرفت، فرزندای اونها را نوازش کنند. باید این مایندرها بگیم، این مادرهایی که آمدن در این خانه باید که چه خدمتی در مرد کنند، چه خدمتی فرزندهای او را کنند، اونها را به وایه رساند. من عال جاریتین حتی تبلغ جاء یوم القیامت هکذا. باز حدیث پیغمبر است، کسی اگر 2 دخترچه را اگر تربیه میکند روز قیامت میآید هکذا. گفت پیغمبر با اشاره 2 انگشت کردن. کسی تربیه اگر 2 تا کودک میکند، باید که این مادرها کودکها را تربیه کنند. از تربیه خوبی میکردگیش باز فایده این فرزندها را یک اندک پس انشاءالله میبیند. اینها را در بدر نکند. اینها را که در بدر کردی اون جوان است، به همه کار قادر است، اونها بیراه میشود. اون پدر مسئولیت دارد در بالای همه فرزندها، جوابگر در نزد پروردگار است. شاعر چی میگوید؟ میگوید چوبینی یتیمی سرافکنده پیش. خدا رحمت کنه صاحب تفسیر روح البیانه. میگوید اگر شما میبینید که یک یتیم از حساب نداشتن مادر است یا پدر است، سری خود پیشه کرده است، سری خم دارد، چوبینی یتیمی سرافکنده پیش، مده بوسه بر روی فرزند خیش. وقتی دیدی یتیمی را بی صاحب است، آغوش مادر پدر میفارش، در پیش او یتیم شاعر میگد به فرزند خودت بوسه نده، زیرا او یتیم وقتی که نگاه میکند مهربانی او فرزند، البته دلی وای گریان میشود، وای غمگین میشود. برای دل یتیم غمگین نشدن شما فرزندهاتان در پیش یتیم ها نوازش نکنید. میگوید الا تا نگرید که عرش عظیم بلرزد همه چون بگرید یتیم. شاعر گو وقتی یتیم گریان شد یقین دانید که عرش پروردگار در جنبش می آید. لیس منا من لم یرحم صغیرنا و یوقر کبیرنا. پیغمبر گفت از من نیست گفت کدام مرد و کدام زن، آن مرد و آن زنی که به خردسالها اگر رحم نداشته باشد، اگر با این خردسالها اگر رحم نداشته باشد، چی مرد باشد چی زن باشد، لیس منا گفت پیغمبر، از ما نیست، از امت اسلام نیست. یعنی این کسی نباشد. باید که برای حیات برقرار کردنشان چیکار کنن؟ باید در بین یکدیگر محبت داشته باشند، چی زن کودک دار باشد چی مرد کودک دار باشد، باید که در تربیه یکدیگر روند. این جوانهایی هست که امروز زنهای 3 کودکدار و 4 کودکدار برای خاطر فرزنداشان نکاح کرده میگیرند تا که کودکای اونها را ما نوازش کنیم. این بیرحمی است که وقتی که وای وارد خانه من شود، من به خاطر همین خیال زنی بدبختی که سبب چند پراکندگی فرزندای من شود، من فرزندام پیش کنم و وای در آغوشم گیرم، وای به تو هیچگاه زنی نمیکنه، زیرا این شرطی که وای مانده شرط اسلامی نیست. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم محترم اکای حاجی میرزا. یکی از نزدیکان من دختر از من خواهش نمود که مکتوب من را به حاجی محترم رسانیده به من مصلحت دهد. من طول چند سال است که کتاب میخوانم، نماز میخوانم، ستر عورت میکنم. همسایه ها تهمت کرده خواستگارهایمان را از راه میگردانند. وایها میگویند که این دختر کسلی هست. همین کسبه را در
سرش مانده و برای همین کتاب میخواند، سطر میکند و برادرانم میگویند که سطر نکن، من با گپ برادرانم بگیرم یا که نی، سطر عورت کنم یا نکنم. البته امروز این سوال یک بار دیگر بر ما وارد شده بود که بعضی همسایه های هستند که به خانه یک همسایه اگر خواستگار آید کار میکنند که پیش راه او را گیرند. هر گونه تهمت هایی که چگونه ما را میکنند هم گونه تهمت ها را مثال میرسانند که وای کسلی است و وای دیگر است و وای دیگر است گفته، یعنی نمیخواهند که در خانه همون همسایه‌اش یک خرسندی برپا شود. حالان که حبیب خدا میگه لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخی ما یحب لنفسه. ایمان کامل ندارد آن مؤمنی که اگر آن چیزی را که برای خودش دوست می‌دارد برای برادرش دوست ندارد. آن چیزی را که برای خودش دوست می‌دارد، یعنی خرسندی را دوست می‌دارد، دختری خودش به شوهر دادن را دوست می‌دارد، لیکن برای همسایش این اگر دوست ندارد، اون همسایه گو ایمان ندارد. المسلم اخو المسلم گفتم پیغمبر، لا یکذبوه ولا یخذلوه ولا یخونوه. مسلمان برادر مسلمان است، باید که مسلمان خیانت نکند، مسلمان دروغ نگوید، مسلمان خار نسازد. کل المسلم علی المسلم حرام عرضه و ماله و دمه. پیغمبر میگه هر یک مسلمان بر مسلمان حرام است. چی؟ آبروی او، مال او، قدر و قیمت او. برعکس ما و شما باید که امروز تبلیغ کنیم. اگر در همسایه ها من دخترهای باکره رسیدگی باشد، باید که دیگر جوانها را تبلیغ کنیم که در همسایگی ما فلان دختری هست، بی نهایت دختری خوب است. باید اینها را تبلیغ کنیم تا که اونها تیزتر صاحب شوهر شوند. این کارها ماندگی ما و شما دشمنی می‌ورزیم. در این حالت ما و شما ایمان از دست میتیم. و این خواهر میگوید گپی برادر ما گیرم یا نگیرم سطر عورت میکنم، تا جای این برادرها یک ناموس اسلامی داشته باشند که خواهری خودشان امر به رویمال انداختن کنند، باز نخواه که یک به ناموسی اونها را فرا گرفته باشد و نخواهند که خواهر اونها رویمال داشته باشد یا پیشی بری بسته داشته باشد. و وصینا الانسان بوالدیه حسنا. خدا میگوید ما سپارش دادیم فرزند آدم را که با پدر و مادرش مهربان باشد، نیکوکار باشد. وقتی تفسیر این آیت خواندم، سعد ابن ابی وقاص میگوید این آیت در شأن من نازل شده است. چگونه؟ میگوید وقتی من ایمان آوردم مادرم بر من خبر داد. سعد گفت خدا به تو سپارش داد که و وصینا الانسان بوالدیه حسنا، و پدر و مادرتان مهربان باشید، اطاعت کننده باشید. پس من بر تو امر میکنم ای سعد که کافر شو، و الا اگر کافر نشوی من نه غذا میخورم نه هیچ نوشابه می نوشم، و این آفتاب سوزانی که میبینی این آفتاب ترک نمی سازم، به زیر سایه نمی روم. میگوید این مادر این گونه کرد برای آنکه سعد ابن ابی وقاص از ایمان محمدی برگردد و کافر شود. این شرط در پیش سعد گذاشت، یا کافر میشوی یا مادر در همین زیر آفتاب بی غذا و بی شراب هلاک میشود. وقتی میگه زیر آفتاب رفت این مادر، یک شب میگوید تا روز چیزی ننوشید، چیزی نخورد و در آفتاب میگه نشستگی بود. روز دوم شد از آفتاب نمیخیست، برای فرزندش کافر شدن. روز دوم هم میگه تمام شد. مفسرای قرآن میگویند روز سوم بود که مادر بیهوش افتی. سعد بالای سر مادر آمد، چی کلمه گفت؟ مادر گفت اگر گفت تو 100 جان داشته باشی و هر یک جانی تو گفت با این گونه مشقت از بدن تو جدا شود، من کسی نیستم که از ایمان محمدی برگردم.
من کسی نیستم که من از ایمان محمدی برگردم. اگر 100 جان داشته باشی با این گونه مشقت جانها از بدن تو جدا شوند، من کافر نمیشوم. اختیار داری گفت. مادر وقتی میگد این سیاست فرزند شنید، این اراده مستحکم فرزند که شنید، از زیر آفتاب خیست آمد میگد غذا هم خورد و نوشابش هم نوشید. یعنی باید این خواهر و این دادرهایی که در این راه هستن باید صاحب اراده باشند. باید دیگر دلالت هیچ کس در نزد پروردگار گناهکار شدن این بهتر نیست از او که تو در نزد برادرت، پدر و مادرت ملامت زده میشوی. السلام علیکم محترم حاجی میرزا. ما یک گروه مخلصان اشدی شما از دهه بولیان پایان ناحیه دنقره با طلب زیارت شما آمدیم که نماز جمعه عین اجابت دعاست. از شما التماس یک دعای نیک کنید. این برادران از ناحیه دنقره چند جمعه شد که در این جمعه های ما و شما خیلی نفرهای زیاد آمده اشتراک دارند. در حقشون دعا کنیم که خدای مهربان این برادرانی که از بولیان پایان و از دیگر ناحیه های دنقره و این جمعه ما و شما می آیند، خدا در هر قدمشون حسنات کتابت کند، عمر ایشان دراز و توفیقشون باز هم خدای مهربان زیاده بگرداند و به تمام مراد و مطلوب های نیک خدای مهربان موفقشون بگرداند. آمین یا رب العالمین. خوش آمدند. السلام علیکم حاجی میرزا. من یکی از مخلصان شما از شهر نارک می باشم. نصیب باشد به زیارت می آیم. ما اهل خانواده هم شما را دوست می داریم و در حق شما هر نماز دعا می کنیم که چنین پیشوا داریم. ماه ایون مادرم از دنیا گذشت. می خواهم که در حق مادرم و خانواده هایم دعا کنید. نام من سفر علی و بگوید که نام من خوب است یا نه. نام شما خوب است و خدای مهربان این مادر روحش شاد و قبرش پر نور و این برادر سفر علی را چه خداوند عمر دراز و تنی صحت نصیب بگرداند. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم داملای محترم. درباره نانی که در خانه مرددار می آرند، همسایه هایی که شب برای ختم می روند، نان خوردن جایز است یا نه؟ تا سه روزگی را التماس که جواب گردونید که همین روز، یعنی اگر روزی که جنازه می شود در یگان محله های ما و شما، حدیث پیغمبری خدا هست اصنعوا لآل جعفر طعاما. شما وقتی که جعفر از دنیا گذشت، برادر حضرت علی و رسول اکرم امر کردند که جعفر خانوادهش نگذارید که طعام پزی کنند، زیرا آنها مشغول به مصیبت هستند. شما همسایه ها نان و آب آنها را تا 3 روز چکار کنید؟ آماده کنید. برای همین در تمامی یعنی فقه های ما و شما و حدیث ها هم در این باب وجود دارد. تا 3 روز در خانه مرددار باید که از جانب مرددار چیز پخت و پز نشود، باید که همسایه ها آماده کنند. زیرا که عزیزان ما و شما میگوید این طعام پختن و این طرب و سرور فقط برای روزهای خرسندی هست و این بنده که امروز مصیبت دارد باید که مردم همسایه ها او را از آب و نان تأمین کند. لیکن شب وقتی که ما و شما بسیاری خوراک میبریم، یعنی در خانه خوراکی زیاد میماند، بهترین صورت شمین است که اگر در همون اطراف ها همسایه های کمبغل باشد اونها را برده در خانه اونها دهیم. و الا اگر همون همسایه هایی که می آیند و از همون طعام همسایه ها اگر در همون شب همراه خانه‌دار خورنم، اینم اجازت است. یعنی همراه اگر همون خانه‌دار همون طعام هایی که از همسایه ها می آید، برای آنی که اونها اسراف نشوند، برای اونها را مثال در گاوه ها تقسیم نکنن، اونها را همون شب مثال همراه خانه‌دار خورن، این در اجازت هست. لیکن بهترین صورتش اگر شما اونها را در همسایه های کمبغل یا نگاه کنید که در جایهایی که مثال مردم محتاج هستند، اگر همون نان و آبی که باقی مانده از برده دهین، اینش با افضلتر و بهتر است. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.
الحال انشاءالله دعا میکنیم در حق اون بعضی برادرانی که در این مسجد خدمت ها کردن. ما روز عید پرسیدیم، امروز تا حال در مفتیات مجلس نشده است، یعنی نمیدانند که عید قربان کی است و بعضی آوازه ها ممکن که روز دهم باشد، لیکن این معلوم نیست. این معلوم نیست، زیرا الحال من تلفنی کردم اگر باشد که یعنی روز دهم باشد انشاءالله جمعه آینده در باب همون ذبح حضرت اسماعیل که این خاص عید قربان به همین وابستگی دارد صحبت میکنیم. اگر نباشد دیرتر باشد یعنی جمعه های آیندهش خدا خواسته باشد انشاءالله در این موضوع با شما صحبت میکنیم. السلام علیکم داملای شیرین سخن حاجی میرزا. حاجی محترم، من از شما خواهش میکنم با همین سوال من جواب گردانید. در بین یک گروه زنهای شهر و قشلاق‌ها برای پاره کردن کفن میت و کرته آن دائما بحث و مناظره ها می شود و مثل که کرته زنها پیشش دراز و پسش کوتاه. ما هرچند میگوییم سود نمیبخشد و در شستن مرده فقط آیات قرآن را میخوانند. آیا این درست است؟ التماس جواب گویید. ما یک گروه زنها هستیم. شود یک سینه بند و رویمال می شود، مویه های مثال پس یا باز می درانیم، گوییم که مثل که همون خدمت میکردن در مریک میگفتیم پساشون دو کاکل داشتن، انا همون رویمال همون دو کاکل میکنیم، همون مویه ها را در داخل کاکل ها میپیچانیم، مقصد نتاون. و خب سینه بند چه میگویم از زیر همین گویم از بالای همین گردن تا زانو میخیلی یک لبته کلان هم میپیچانه. این دو چیز زیادی میکنه تمام. دیگر گویم لباسی و یا پیشش کلته و پسش دراز دیگر اینا تماما وجود ندارد. برای مرد و برای زن انامین است. لیکن در وقت شستن مرده خواندن آیت قرآن خوانندش گناهکار میکنه. هیچ وقت شما در وقت شستن مرده آیت قرآن نخوانید، درست نیست برادر عزیز. فقط همون کلمات هایی که با دستش هر گناهی را کرده باشد خدا را مغفرت کن و پایهایش هر جای نادرست رفته باشد خدا را مغفرت کن، فقط دعا کنید، لیکن آیت قرآن نخوانید. السلام علیکم داملای عزیز. سوال 6 ماه شد که عائله دار هستم و این عائله من به سوی مادرم دشنام داده است از دهانش. داملای عزیز به این گونه زن چگونه معامله کنم؟ مصلحت میدادید برادر عزیز. اگر مراد تو طلاق باشد من طلاق در مصلحت دادن نمیتوانم، زیرا که زنها بسیارش از روی جوانی است، بسیارش از روی گویم نافهمی است، بسیارش از روی جهالت است، بسیارش از روی آن است که باور کنید در وجود همون زن ذره ترس خدا و پیغمبر وجود ندارد. برای همین بود که مقاله های ما و شما که بترس از کسی که نمی ترسد از خدا، کسی که از خدا نترسید همه کار در قادر است. برای همین این برادر عزیز فقط و فقط توصیه نصیحت کردن در کار، فقط بارای مصلحت، بارای فهماندهی انشاءالله وی بهبودی در وجود وی پیدا می شود. دیگر مثال گوییم که باید طلاق داده و برای این خاطری دشنام دادن این ارزنده نیست. بگذار همون مادرم همون حالت دوای بخشد انشاءالله ستر کند، عیبی وای ستر کند خدا این مادر عیبهاش در قیامت ستر میکند، فیرازش کند، همچه فرزند نصیحتش کند، بیند که بهبودی هست، مرحمت باز زندگی را دوام دادن گیرد. دید که تماما علاج ندارد، بعد اونجا در میتواند مادر هر فرمانی که به فرزندش دید بعد فرزندش اجرا کند. امروز این گونه بی‌نهایت زیاد است. باور کنید از 100 زنی که امروز صاحب شوهر میشوند، باور کنید شاید 70-80% او انمین معامله ها را در خاندان شوهر انجام میدهند. در من بی‌نهایت صحبت های تلفنی دیگر هیچ گویم که عدد ندارد، فقط شکایت از زن است. مادر مدشنام داد، پدر مدشنام داد، خود مدشنام داد، فقط دشنام در دهان. مرحمت دیگر حکم کن. اگر همه این ما گویم طلاق شده این باور که دیگر خدا میداند که حال این مردم تاجیک ما چی میشود.
چیکار کنیم؟ عیب خودمان است. چیکار کنیم که گوییم زنهای ما و شما از پند و نصیحت دور شدن؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بعد از سلام این که من سوال دارم، بعضی زنهای را دیدیم که صاحب کودک اول میشوند و فکر و عقیده های نادرست دارند، در اصل شیر دارند و به طفل بیگناه شیر نمیدهند، از حسابی که فیگور همون ویران می شود. حاجی بابا از شما التماس همین جمعه جواب گردانید. خیلی فیگورش اگه ویران شود نشود، فیگور زن برای شوهر است. مثال ویران هم که شود شوهر قبولش دارد، خوب هم که شود شوهر قبولش دارد. برای همین میلش اگر چی قدر خودش اگر گوییم که این قدر احتیاط میکردگی باشه برای شوهرش خوش به حالش، که مثال شوهرم از نگاه کردن جسد من راحت کند، این زن خیلی زنی خوب بوده است، زنی نیک بوده است. لیکن برای کودک شیر دادن اکنون این خیلی گویم سختگیری در کار که مادر به فرزند شیر ندهد، خیلی سختگیری در کار. لیکن در اصل این باور که این خنده نیست، این درست است، حقیقت دارد. اگرچند در اسلام هم دایه گرفتن وجود دارد، حق دارد که مثال وقتی امون تولد کرد برای شوهر امر میکند که برای فرزند من دایه بیار، این ده حق دارد. لیکن از بس که امروز که اینا که نیست در ما این شرایط ها را ما برقرار و برپا کردن نمیتونیم، بگذار که همون مادرش تا آخر شیر دهد. هر چیز که اگر مثال هر چی که شود انشاءالله شوهر قبولشون دارد. السلام علیکم حاجی مرزای عزیز، خداوند علم شما را زیاده بگرداند. ما یک گروه مخلصان شما از شهر دوشنبه بازار سلطان کبیر از شما خواهش داریم که یک جمعه در باب معراج پیغمبرمان صحبت میکردید. انشاءالله من شاید این صحبت چهاریارهایی که من در پیش گرفتم خیلی وقتای زیاد گیرد، برای اطراف اینا بسیار سخنهای زیاد است. خیلی حضرت ها یک اگرچنده که حیات هاشون هم به 63 رفتگی بود، از اون هم بیشتر دیدن، کرسی خلافت کم هم که زینت داده باشند، لیکن به نهایت حضرت ها قصه های عجیبی دارند. برای وقتی زیادی ما را اینا میگیرند، اگر وقتا شود انشاءالله وعده نمیدهیم، بعد جواب شو میگوییم. اکای حاجی مرزا در روز قبول دعا به من دعا کنید خدا به من و مثل شما فرزند خدمتگار در راه اسلام نصیب کنه. التماس دعا کنید، بسیار انتظار هستم، بسیار خواهش دارم که این گونه فرزند خدا برای من نصیب کنه. اکای داملای عزیز، در کوچه ما یک موی سفیدی بی فرزند است. ما همسایه ها خیر میکنیم، زنکا میگویند که آدمی بی فرزند خیر کند نمی شود. از این دیده با سگ نان دهد این قبول است. التماس جواب دهید، ثبت شود تا که آنها شنوند. خدا نگهبانت باشد ای دوست خدا. بی فرزندم که اگر شرایط داشته باشد خیر کند، خیرش قبول است. بی فرزند بودن این یگان نشانه گوییم که یگان پست بودن و بی عزت بودن بنده را نشان نمیدهد. خداوند در قرآن در سوره شورا خبر میدهد، معنای آیت همین است: میدهم یکی از شما را بچه، اول دختر یاد می شود، یهب لمن یشاء اناثا، من برای شما میدهم دختر، و برای یکی از شما میدهم بچه، و برای یکی از شما میدهم هم دختر و هم بچه، و میگردانم بعضی از شما را بی فرزند. سوره شورا ده هست، والله اعلم آیت های 50 تا 60 است. خداوند مفسرای قرآن میگن این دختری که خداوند در قرآن یاد کرد کی است؟ گفتن این حضرت لوط و حضرت شعیب است. فقط خدا به اینا دختر دادگی بود. و خداوند گفت من برای شما بچه میدهم. میگد اینجا حضرت ابراهیم در نظر است که خداوند به او بچه داد و دختر نداد.
و برای شما هم دختر و هم بچه میدهم. مطلب رسول اکرم محمد صلی الله علیه و سلم است. هم دخترش داد خدا، هم بچهش داد. لیکن من بعضی از شما را میگردانم به فرزند. مقصد حضرت یحیی پیغمبر و حضرت عیسی پیغمبر است که اینا را خدا فرزند نداده بود. به این خاطر اگر ما اینا را طعنه کنیم که تو بی فرزندی، ما گناهگار هستیم. زیرا خداوند قدرت دارد که پیغمبراش را بی فرزند کند. کجا ما و شما دارد؟ من مثال آورم. برای این خاطر این بی فرزندم که باشد، شرایط داشته باشد، خوش به حالش صدقه کند. صدقش به خود وی فایده دارد، بر روح فرزند و مادر و پدر او فایده دارد. عقیده اهل سنت و الجماعه همین است که ثواب صدقه ما و شما، ثواب دعا و درود ما و شما بر روح مرده های ما و شما میرسد. این است عقیده اهل سنت و الجماعه. خب و برای این مادر که این سوال دادن، خداوند فرزندی خوب، فرزندی نیک، فرزندی با تقوا خدا نصیب و روزی گرداند. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم داملای شیرین سخن. من از شما التجا دارم با این سوال من جواب گردانید. من به شهر مسکو رفتم، در آنجا عذاب زیاد کشیدم. من قسم خورده بودم که من به تاجیکستان گشته روم، دیگر یاد مسکو نمی کنم. ببینید که خود مکتوب بچه ها را گوش کنید. همین بیچاره مهنت میکنن، ما آمده به رحم زدن میگیریم. این مرحمت. عذاب کشید است، قسم خورده است که دویم باره تاجیکستان روم، دیگر یاد مسکو نمی کنم. آخه مسکو نامش این نام خوبه، لیکن عذابش نمیگوید. گفتی همون مطلع تاجیکی من که مرده به کفن سفید شادی دارد، از عذاب گور درک ندارد. لیکن مثل سوالیت سواریشان میفارد بیچاره ها را. رفتن و مثال همش خوب، لیکن برابری رسیدن عذاب نمیگوید، مشقت نمیگوید، یا را هیچ کس پیشواز نمیگیره. اینا را همون زمان گویم برده با زندانی و عذاب و مشقت است. اون روز یک بچه خیلی برادر قیمت داشتیم، کمک میکردم این مسجد ده. بیچاره میگه برابری رسیدن در مسکو، میگه یک 50 کیلومتر رفتیم نرفتیم، ماشین رو قپیدن، در ماشین رو پرتافتن، چند قدر همی داروها و تهمت کرده که 5 ماه در زندان محکم. از زندان مرا تلفن کرد. این مرحمت احوالی برادرای ما و شما. بگذارم اون خدا نگهشان دارد، صحت سلامت باشند، بیایم با پولی بسیار تا که احوال من خوب شود، شرایطا من خوب شود. نیت دارم که یک بار دیگر روم، اما قسم خوردگیم. خدا مرا میبخشد یا نه؟ این برادری ما قسم خورده است که دیگر نمیروم، لیکن امروز باز بیچاره شرایطش وزنی شده است و با اراده مسکو دارد. اگر قسم والله خورده باشی، والله بالله تالله 3 روز روزه میگیری، خدا میبخشد. و الا قسم خورده باشی که حضرت امیر جان بزنم، تو گناهگاری. حضرت امام اسکر جان بزنم، خواب نان بزنم، شیر بزنم، تو در پیشگاه خدا 100% عاصی و گناهگار هستی. زیرا که تو قسم خوردی که گویم که شرک در راه خدا آوردی، تو قدرت خدا را یک جانب گذاشت که به بنده های خدا کردی. برای این قسم هایی که بغیر خدا خورده باشی، همگیشت به سوی خدا توبه کن، خدا میبخشد. 10 روزه گرفتن، لیکن وقتی که والله گفته باشی، یعنی خدا بزنم گفته باشی، این حالت 3 روز روزه میگیری، خدا میبخشد. کفارت شامل است. اینقدر صحبت داشتیم، اینقدر گپ ها زدیم، اینقدر صحبت های دراز، تا حال بنده های خدا با همون قسم بعضی هاش تا این اندازه گویم از حد گذاشتن که به مادر و به خواهر قسم میخورن. اینا کفایت نکرد، امروز به زن طلاق قسم میخورن. اینا چی معنی دارن؟ السلام علیکم اکای داملا و شیرین زبان بلبل خوش‌آواز دیارم بابای حاجی میرزا. پس از سلام ما با یک سوال با شما برادر عزیز مراجعت میکنم و جوابش را امروز در کسیت 130
شما انتظار هستم. این سوال پیشینه بوده است و با این مردی که زندگی دارم مردنم را بهتر حس میکنم. این شاید مکتوب کدام مادر است. مردنم را بهتر حس میکنم، نمیدانم حال من در قیامت چیست. برای آنکه 8 سال شد که ما بی نکاح هستیم، او را دعوت به نکاح اسلامی میکنم، اون به من جواب چنین میدهد که پگاه یا روز دیگر نکاح میکنیم. نماز میخواند، نماز جمعه میرود. از شما خواهش دارم حال من و این مرد چی میشود بگویید، شاید در همین جا باشد و شنود. نه مرا به عذاب خدا ماند نه خودش را. التماس سوال از یک پرشکسته. حسن میخورد که زنم طلاق اگر نکاح نکنم، نمازهای خواندم حرام اما نکاح نکرده است. مادر عزیز، در این گناه شما هم شریک هستیم. این فقط وی شریک نیست، زیرا خدا برایت هم عقل داد، برایت هم فهمیش داد. دیدی که وی با تو نکاح ندارد، وقتی وی به تو نزدیک می شود تو قدرتی نداری که وی از نزد خود دور کنی. داری قدرت. برای همین من از این مرد بی ناموس، از این مرد بی غیرت، از این مردی که نه دنیا و نه قیامت را فکر نمی کند، از این دیده به تو مادر مراجعت میکنم که تو را عذاب داد، این کار رو به من مکتوب نویساندی. به این خاطر تو که ناموس داری، تو خدا ترزی داری، خودت این مسئله را حل کن و نگذار به تو نزدیک شدن. نکاح ندارد. النکاح سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس منی. حبیب خدا میگه نکاح از من است. کسی که به نکاح با یک زن یا به مرد نزدیک می شود یقین داند که وی از امت من نیست. برای همین اگر خواهی امت پیغمبری خدا شدن، خواهی که از زنا دور باشی، از این شخص دور باش تا زمانی که وی نکاح نکنه. و این روزای خانه‌داری که کردین اگر فرزندا به دنیا ما باشد همگیش ولد زنا هستند. لیکن از این جانب هم که اگر تو توبه کنی خدا تو را میبخشد. خدا رحیم و رحمان است. لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. از رحمت من الله بگه ناامید نباش، توبه به سوی خدا کن، من که خدا تو هستم میبخشم تو را. ببین چه زندگی ها در دنیا وجود دارد. داملای محترم، حسیب هایی که در حدود تاجیکستان استحصال می شوند حلال نوشته شدن، خوردنشان ممکن است یا نه؟ ممکن است برادر عزیز. هر یک حسیب، همون کلبسه هایی که میگوییم، اگر در پشت اونا حلال نویساندگی باشد استعمالشان حلال است. امروز حتی از دولت‌های روسیه هم، از دولت‌های قزان، از همون زوادهایی که مسلمان‌ها کار میکنن این گونه حسیب‌ها را روان میکنن و در پشت‌هاشون حلال نویسانده شده است. برای همین نگاه شک و شبهه ندارم، لیکن کدامش که اگر بارای حرام تیار میکند و حلال مینویسد وی ضامن از خودش، وی ضامن است، لیکن برای ما و شما حلال است استفاده است. مقصد به خودت وابستگی است. همین شک داری شبهه داری ترکش کن. شک نداری شبهه نداری خوردن بگیر اگر حلال نویسانده باشد. السلام علیکم داملای محترم حاجی مرزا. اولا از نام خودم و از نام سربازانی که مخلص دائمی شما هستند از شما خواهش نمودند که در حق ما یک دعا کنید و از خدای متعال سلامتی شما را خواهانیم. با احترام یک گروه مخلصان شما، سربازان از شهر دوشنبه. خداوند این سربازان، این عسکرانی که در این تاجیکستان ما و شما خدمت میکنند برای حمایه وطن، برای حمایه دولت، خداوند همگیش عمر دراز دهد، تنی صحت دهد، با صحت و سلامت خداوند به خاندانشان رساند. آمین یا رب العالمین. امروز بسیاری بچه‌های تاجیک ما هم از خدمت میگریزند، از خدمت میگریزند، حالان که این هم جنایت برادر عزیز. این وطن دوست داشتن، وطن دوست داشتن، وطن احترام کردن، این هم نشانه ایمانداری است. برای همین ما همیشه وطن دوستدار باشیم، دیار ما دوست داریم. برای محافظت این وطنمون همیشه ما و شما باید که بالای پای قایم باشیم.
از هر گونه وارد شدن فتنه و اختلاف دشمن ها باید ما راه ندهیم و فرزندانمان هم باید دلالتی در خدمت کردن کنیم، بگذار خدمت کنند. برای همین جای گناهش نیست. لیکن امروز من همون در صف خدمتگارها جوانهایی را میبینم که اونا غیرت و جسارت دارند. البته خدمت کردن حق این کاری هر کس هم نیست. هر جوان مردم رفته خدمت کردن نمیتواند. برای این غیرت در کار، برای این ناموس در کار، برای این محبت وطنداری و گویم دیارداری در کار، هر کس هم نمی رود. حاجی محترم از شما خواهش میکنم با سوال من جواب دهید. کدام روز با مریضان بیماری ها دعا خواندن درست است؟ با احترام مخلص شما از محله باربد اکی رحمت الله. همه روز برای بیمار دعا خواندن درست است. هر زمانی که کسی بیمار می شود، شخصانی که رفته دعا می خوانند با طریق اولا برده دعا خوانید، هیچ باکی ندارد، همش درست است. همه روز روز خدا هست، روز جدا برای بیمار خواندن ندارد. السلام علیکم داملای عزیز. ما یک گروه جوانان با شما یک چند سوال داریم. خواهش داریم که همین جمعه جوابش را دهید. زن را باید جدا کرده گیری یا اینکه در تقدیرت باشد؟ دوم، مردهای هستند که هم نماز میخوانند و هم زنا میکنند، نماز اینها چی میشود؟ سیوم، موی زنها باید چگونه باشد؟ موی زنها چگونه که الحال هستند همچنان باید باشند. مقصد بریدن موی زن به اجازت شوهر باشد. دوستای خدا از شانه پایانش اجازت دادند، اگر باشد که برای زن وای گوییم که یگان مشکلات ایجاد کند، یگان مشکلات برای زن پیدا کند که یگان درد در همون بالای سر دارد یا در موی سرش دارد، خواه موی های سر برای او عذاب میدهد، این حالت ده از شانه پایانش دوستای خدا در کتاب هاشون اجازت دادن و اجازت شوهر باشد. خب و دیگر مردایی که هم نماز میخوانند هم بیراهگردی میکنند، در باب اینا خیلی و خیلی صحبت های زیاد داشتیم. برای همین این معلوم است که نماز او از برای خدا نیست، این قدرش برای وی کفایت میکنه. هر شخصی که اگر نماز خواند و باز زنا کرد، باز گوییم عرق نوشی کرد، باز قمار بازی کرد، باز خیانت و دروغ و دیگر راه های نادرست رفتن گرفت، معلوم است که این نماز برای وی فایده نآورد. این از جمله نمازهایی که در پیشگاه خدا شرف و قدر دارد از جمله آن نماز نبوده است. نمازخوان باید فرق کننده باشد و باید مثال در بین یار و رفیقای گویم بیگانه خود باشد. زنها را جدا کرده گیرند یا آن که در تقدیرش باشد؟ اگر هر چی که جدا هم که کنی همانی را میگیری که در تقدیرت است. فهمیدین مسئله را؟ تقدیر بسیار مسئله مهمی هست. اگر تو جدا کنی معنای او را ندارد که تو از تقدیر گریختی، تقدیر کارش نکرد. حضرت عمر چی گفتن؟ نفر من قدر الله الى قدر الله. ببین وقتی که در ملک یمن بود یا شام بود، اونا وقتی وارد می شدن گفتن، حضرت عمر گفتن که حضرت با عسکر داخل نشو که بیماری طاعون آمده است، آب پرتایه. حضرت در حال پس گشتن و برای بیماری سرایت کننده بود. گفتن حضرت در او گفتن اگر در تقدیرت بیماری باشد بیمار میشوی، اگر در تقدیرت بیماری نباشد تو بیمار نمیشوی. لیکن حضرت چی گفتن؟ نفر من قدر الله الى قدر الله. میگریزم از تقدیر خدا و تقدیر خدا. همین گریختن من گفت در تقدیرم است. برای همین اگر هر چی تو هم جدا هم کنی که کنی آمده در سر تقدیر میزنی.
از تقدیر گریز نیست برادری عزیز. لیکن به هر حال که باشد معلمان حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم پدر و مادر همه ما و شما فدای حضرت باد. و میگوید تنکح المرأة لمالها و لجمالها و لحسبها و لدینها فاظفر بذات دین تربت یداک. حضرت توصیه دادن جوانای عزیزتر، زن میخوای که راحت کنی، میخوای که همیشه گوییم که خیلی حالت خوب داشته باشی، در پیش یار رفیق قدر قیمت داشته باشی، زن به خاطر دینداریش بگیر، به خاطر دینداری زن بگیر، به خاطر جمال، به خاطر مال، به خاطر منصب و یا جدا نکن. فقط زن به خاطر دین بگیر. اگر زن دیندار قبول کردی خوش به حالت، انشاءالله وای احترامت میکند وای عزتت میکند. ولی بعضی برادرها در سخت میرسد که شاید که وای زن جمالدار و دین گویم که مالدار و منصبدار تحقیق. نه، من این مذمت نیست، این ملامت این طایفه نیست. اگر زنی که جمال دارد و باز دین دارد احترام شوهر میکند، این نور بالای نور است. یا جمال دارد یا منصب دارد، خودش منصب دارد یا پدرش دارد، لیکن وظیفه او چی است؟ وظیفه او این است: اعظم الناس حقا علی المرأة زوجها. بزرگترین حق ای خواهر عزیز بالای تو احترام شوهر است. همین بزرگترین حق اجرا کردی، خوش به حالت. جمال داری، پول داری، منصب داری، خوش به حالت. همین حق شوهرت به جای بیار. شوهرت احترام کن، شوهرت دوست دار، در حقش دعا کن. حتی ببین مثال تو، من وظیفه میتونم برای خواهرای عزیز که سحر شوهرت از خانه بیرون برآمد، بسیاری شوهرها را دیدیم که بیگاهی جسد گویم به جانش آمدگی است. تو دعا کن که خدایا همین ستون خانه مرا، خدایا همین سرپرستی گویم که عائله مرا، همین گویم که شخصی که در خاندان من همیشه بهبودی میارد، شخصی که به خدمت این من جنت میروم، خدای امیر صحت و سلامت بیگاهی به نزد من بیا. این باید دعای هر یک خواهر عزیزی ما باشد، دعای هر یک مادری ما باشد. این حالت انشاءالله شوهرها هم خوب میشوند، این خواهرها هم خوشحال میشوند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. انشاءالله من جمعه آینده از قصه های حضرت ابوبکر صدیق و فضیلت ایشان، جوانای یک گروه جوانای دوشنبه هفته گذشته در خانه من مهمان بودند، گریه کردن که جوانای پیدا شدن که ابوبکر صدیق سنگ میزنند، جوانی که تا حال خودش بیچاره طهارت کردن نمیتواند، جوانی که باور کنید در چهرهش ذره از نور اسلام وجود ندارد، میخیزد ابوبکر صدیق محاکمه میکند، شخصی را که در شأن او آیات های قرآن آمده است. خیلی جای باور کنید تأسف است، فرزندا را نگذارین در هر جا تعلیم کنند، در هر جا فرزندا تعلیم نکنند، عاقبت ناخوب میارد. فرزندا را دانین که از کی درس میگیرد، استاد وی کی است. عاقبت در این جامعه ما یگان باز نافهمی و با یگان گویم ناخوبی ها را برپا نکنند که از دستمان همه این چیزی که خدا داده است همگیش رود. برای همین من مثل هم برادرها مجبور شدم حدیث های زیاده در صحیح بخاری، صحیح مسلم، همه صحیح های سته در حق حضرت ابوبکر صدیق روایت ها دارد. من برای شما انشاءالله حکایه میکنم اگر خدا برای من مهلت دهد. دعا کنید گفتن در حق برادرایی که هستند. یک خواهر اسلامی که الان سوالاش خواندم، یک مبلغ هم روان کردن که در حقم دعا کنید برای آبادی مسجد. برادران زیرین حق کار استاها را برای ستونهای مسجد پرداخت کردند. مولانا حاجی محمد علی، حاجی رجب علی، عبدالغفار شهریار، مراد علی و چند کسی دیگری که نامهایشان ذکر نشده است. اینجا در یک 9 تا ستون باید کردن در کار بود. هر یک آدم یک ستونیش گرفتند، گفتند که از نامه ما شود. انشاءالله در حدشون اینا نامهاشون هم ذکر شده است، دعا میکنیم
خدا همین خیلی شخصا را زیاد کند. شخصایی که مثال همیشه در یادی تعمیر مسجدند. در حق مرحوم حاجی سفرов دعا کنید. حاجی سفرов که از این محله ما و شما گذشت، فرزندای خوب باقی مانده است، خدا نگهشون دارد. این هم یکی از برادرای هست که همیشه یادی مسجد ما و شما و کمک میکنند. برادر حاجی عبدالله هم یک مبلغ روان کردند و شاگردش بهادور مبلغ روان کردگی هست. در حق حاجی خالف و حاجی دولت دعا کنید، اینا هم خدا نگهشون دارد. یک قریب 2-3 سیستم بلوکایی که آوردیم پرداخت پولش همینا کردن. برادر عبدالقادر یک مبلغ دادن. برادر داملا محمد رسول کتاب قرآن دادن. برادر محمد شریف اینجا یک مبلغ دادن که در حقم دعا کنید. در حق پدری استا غیرت مرحوم حاجی ارگش دعا کنید. در حق استاهای مسجد دعا کنید. در حق فرزندانی که در خارج کشور علل خصوص در روسیه بودگی ها که طالب علم دارند دعا کنید، طلب علم. در حق آنهایی که در صندوق خیریه و در ساختمان مسجد کمک کردند دعا کنید. دخترچه 13 ساله برادر اسلامی مردانکول در آب غرق شده است، در حقش دعا کنید. انشاءالله در حق همه اینا دعا میکنیم. و برادرای عزیز و گرامی، یک مراجعت دیگر همین هست که انشاءالله مسجد من در عرفه پوشانیدن است. ویم که باید پوشانیدن در کار، برای پوشانیدنش انچه مبلغی خیلی کلان در کار است. خیلی شکر خیلی آوردیم، این کاری خیر است، کاری نیک است، این خداوند خودش بود میکند. لیکن به هر حال هم که باشد اگر سهم گذاری کنین، دستگیری کنین، زیرا شاید همون تونکه های تارش قریب $10,000 میشه. مثال تونکه هایی که ما میزنیم در او بالای تونکه های عادی نیست، تونکه های هستن که چندین سال اینا در این مسجد خدمت میکنن. لیکن به هر حال هم که باشد اگر به اون شم که زور ما نرسه از به پسترش هم میگیریم. به هر حال هم باشد پوشانیمش که همین برادرای نببین همه در قضای راه ایستادگی هستند. از همین آفتاب خلاص یابن حاضرش در بعد آیسته آیسته می من به شما یک سوال دارم. من در کتاب وصیت‌نامه پیغمبرمان صلی الله علیه و سلم خواندم که دوست داشته ترین بنده خدا بنده است که این دعا را میخواند: ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی فانه لا یغفر الذنوب الا انت. میخواستم این را پرتر بر من میفهموندید. با احترام یکی از مخلصان اشهدی، شما استاد عزیز. یعنی این دعای هست که معناش چنین است که پروردگارا من بر نفس خودم ظلم کردم و به جز ذات تو دیگر هیچ کس گناه مرا بخشیدن نمیتواند. خدای گناه مرا ببخش. این بهترین دعاست. اگر کدام ما و شما خداوند میگوید من دعا را دوست میدارم، وقتی همین بنده دستش پهن میکند من دوست میدارم که دعای او را قبول بسازد. از این خاطر وقتی ما پهن میکنیم دعا را میگیم پروردگارا ما امروزها هر یک ثانیه و هر یک دقیقه ما با گناه سپری شده ایستاده است. خدایا با صفت ستاری و غفاری خودت گناههای ما را مغفرت بساز. هم دعای ما و شما را خدا قبول میسازد و هم ما البته بنده دوست داشته ترین و سوی خدا میگردیم. خوش به حال آن کسی که از گناهاش پشیمان می شود و به سوی خدا زاره و تولا میکند، نه مثل بعضی همون کلان سالای ما و شما که 10 ساله و 20 ساله پیش بعد ورق میزنن ای راحت داشتیم ده، ای استراحت داشتیم ده. بعد استراحت چه میفهمی که مثال یا عرق نوشی بود یا که مثال زیناکاری بود یا یگان کار دیگر بود. این استراحتش، این راحتش. این معیشت نه، این بلکه معصیت است. برای اینها باید که آبی چشم کن در کار، افتخار نه. دویم ابو جهل آیا ابو لهب است؟ ابو جهل این ابو لهب نیست. ابو جهلم
مثل ابولهب کسی بود که فقط و فقط در آزار پیغمبری خدا بودند. عبدالرحمن ابن عوف که یکی از صحابه مشهور است میگد من در صف جنگ بودم، در جنگ بدر، و نگاه کردم در پهلوم دو جوان بود، دو جوانی بسیار میگد سن و سالشان یک خرد بود و از مردم مدینه بودند و به سوی من مراجعت کردند که ای عبدالرحمن، ای عمک جان، با همین لفظ میگد مراجعت کرد، ای عمک جان آیا ابو جهل را میشناسی؟ عبدالرحمن میگوید که البته من میشناختم ابو جهل کی بود، زیرا ما همراه او در مکه مکرمه یک جا زندگی میکردیم. گفتم بله میشناسم. گفتم برای ما نشان نمیدهی؟ گفتم مطلب شما چیست؟ گفتن ما آگاه شدیم که این ابو جهل پیغمبر خدا را محمد را بسیار آزار میدهد. قسم به آن ذاتی که جان من و جان این برادرم در دست اوست، اگر ما با ابو جهل رو پرو شویم تا زمان از پیش او پس نمیگردیم که یا کشته شود یا کشته میشویم. با این مطلب به این میدان جنگ آمدیم. حضرت عبدالرحمن میگوید من در حیرت ماندم که اینقدر جوانهای خرد با غیرت با یک ابولهبی که خیلی جسد کلان داشت و با او هجوم کردن هر کس قدرت و غیرت نداشت، برای خودش بسیار میگه محافظت میکرد در جنگ. نگاه کردم میگد که این دو جوان میگد وقتی نشان دادم که وای بالای اسب سوار است، انا همون ابو جهل است، میگد نگاه کردم که میدویدن به سوی همون برای ثواب. از جان جوانی خود چکار کردن؟ گذشتن برای خاطر اسلام، برای خاطر همین اسلامی که الحال ما و شما با اندک مال با همون مردم یهود میفروشیمش، همون جوان حکم میگد با همین کاردها در دست میگد به سوی همون ابو جهل میدویدن. دوید میگد یکی از اونها این معاذ ابن عمر ابن الجموح بود. میگد وقتی میگه رو پرو شدم نگاه کردم که رو پرو هجوم کردن با ابو جهل هیچ شرایط نداشت، از این خاطر میگه در پای ابو جهل میگه با همون کارد زدم. برابر زدن میگه که این ابو جهل میگه اون بدبخت میگه از بالای اسب میگه در زمین زد و این داده رو میگه یک مقدار دیگه میگه زخمیش کرد که تا حال نمرده بود، تا حال نمرده بود، لیکن قدرت داشت میگه و بالای همون زمین دور میگشت. و فرزند ابو جهل اکرمه نام داشت، در پهلوی میگه ابو جهل بود. این معاذ ابن عمر میگوید من از او فراموش کردم و این فرزندش میگه کارد برداشت و به دست راستی من زد که دست راستی من تماما از همون موضع اساسیش میگه جدا شد. همین زمان بود میگه که نگاه کردیم عبدالله ابن مسعود که خیلی غیرت داشت میگه آمد میگه بالای سر ابو جهل قرار گرفت و ابو جهل میگه به هلاکت رساند. یعنی این ابو جهل این ابولهب نیست، بلکه این شما یک دشمن سرسختی پیغمبر ما و شما بودند. الحمدلله امروز همش در اما اسفل السافلین در پسترین دوزخ خداوند از روی وعده قرآن عذاب دارند. السلام علیکم بابای حاجی، میبخشید سوالی دارم. من ماشین خریدم، میگویند که پیش از ماشین رو خریدن باید زکاتش را بدهی. اگر من زکات ماشین را ندهم چی میشود؟ این ماشین زکات ندارد. مثال کسی که ماشین میخرد معنای او را ندارد که ماشین زکات داشته باشد، بلکه آدمی که با دولت باشد یعنی $800 داشته باشد به حساب حاضره. اگر همین $800 یک سال تغییر نیابد، $800 بماند یا $800 زیاد شود، در گردن این آدم فرض می شود که چکار کند؟ از $800 $16 جدا میکند، در دست یگان آدم مستحق فقیر برده میدهد، این ده ثواب میگیرد. لیکن به خریدن ماشین این چی است؟ در گردن ما و شما زکات واجب نمی شود. سلام بابای حاجی، سوال میگویند که با دختر سر منزل رفتن ممکن نیست. من صاحب 7 دختر می باشم، خداوند به من فرزند پسر عطا نمی کند. در این حالت من از دنیا می گذرم. فرزندان من باید بدانند که سر گور پدرشان در کجا هست. آیا در این حالت دختران من نمی توانند که یکی از آنها سر گور پدرشان را بینند یا نه؟
یعنی این برادرمان فقط صاحب دختر بوده است و خواهش همین بوده است که دخترهاش بالای منزل پدرشان رفته در حق پدرشان دعا کنند. سر منزل رفتن با حدیث پیغمبر خدا چی برای مرد چی برای زن جایز است، چی برای زن و چی برای مرد جایز است. این حدیث پیغمبر خداست. لیکن فقط با همون لباس هایی که خداوند در قرآن فرمایش داده است برای زنها، ان همون لباس اگر در بدن اونها باشد، یعنی سطر اسلامی داشته باشند، میتونن که رفته سر گوری پدر خدا زیارت کنند. لیکن امروز فکر میکنم حاجت به اینم نیست. اگر همون دختری که در ما و شماست از جانب خانه با قدر همون ذره‌ای که دارد اگر خیر احسان میکند یا قرآن میخواند یا دعا کند در حق پدر ببخشد، انشاءالله خدا قبولش میکند. اینش بهترین صورت است از اونی که مثال بالای قبرستان همون زنها رفته دعا و درود میکنند. اگر چنده که در فتوا رفتن زن با طریق سطر اسلامی جایز است. السلام علیکم داملای شیرین سخن. نمازهای سنت 4 رکعت باشد، همه آنها به سوره می آیند. البته همین 4 رکعت نمازهایی که سنت هستند هر 4ش به سوره هست، فقط 4 رکعت فرض 2تاش به سوره و 2تاش به سوره است. اگر شما سنت هر 4ش در یکی از اینها اگر زمی سوره نکنین، نماز شما فاسد است. از سر بخونید نماز. نمازهای سنت به سوره نمی شود. السلام علیکم داملای عزیز. آب شهوت چند خیل می شود و کدام آن حرامت می کند و کدام آن به نماز می کند؟ التماس با سوال من خوب جواب دهید. البته آبها منی می شوند، مدی می شوند، مزی می شوند. و برآمدن آب منی که این در حالت مثال شهوت است که وقتی مثال مرد با زن خود خانه‌داری می کند همون آب منی خارج می شود که بعد خارج شدن او غسل واجب می شود. اگر همین آب منی از حسابی از یک بلندی میگه با پایان، مثال وقتی آدم می افتد یا اینکه یک باری وزبینه در پشت بار کند، گاه همین آب منی هم خارج می شود. به سبب این میگوید غسل واجب نمی شود. فقط غسل با برآمدن آب منی در حالت شهوت برآمده باشد، این صورت غسل واجب می شود. لیکن مدی و مزیج بسیارتر بعد پیشاب کردن مثال بیرون می شود که اینها چی است؟ اینها شکننده طهارت هستند. اگر در حالت مثال طهارت داشتی و همین مزی و مدی برآمد، این صورت هم طهارت را میشکند. و اینها چی هستند؟ همش بی نماز هستند. همش در بدن شما که اگر افتید بدن شما را بی نماز میکنند. باید که شما اونها را شسته تازه کنید. السلام علیکم داملای شیرین سخن. آیا آدم دیوانه را در قیامت پرسش میکنند یا نه؟ نه، پرسش نمیکنند. آدمی که اگر عمرن تماما از مادرزاد تا با آخر حیات دیوانه باشد، اینها را در روز قیامت اینا مکلف نیستند. از این خاطر اینها را در روز قیامت هیچ سوال و جوابی نمیکنند. السلام علیکم داملای عزیز. در مسجدی که نماز جمعه خوانده نمی شود، نماز عید را خواندن ممکن است؟ مسجد ما 5 وقته است و در آنجا نماز عید را میخوانیم. نه، جایز نمی شود. در نماز جمعه فقط نماز عید بخوانید. در نمازهای 5 وقته، نمازهای جمعه و مثال نمازهای عید فقط می شود که به قرار مفتیات اگر شما مثال دستور داشته باشین، اجازت نامه داشته باشین، میتونین که بخونین. این طریق از پیش خود خواندن نمیتونین. السلام علیکم داملای محترم حاجی میرزا. از شما خواهش میکنم که به سوال من جواب دهید. ما هر روز شاهد آن میشویم که در ماشینه های سبکرو کاسته های امر معروف و تلاوت های آیت کلامی ربانی را گوش میکنند. و آیا ما اکثریت مردم که از سجده تلاوت بیخبریم؟ مثلا در سوره اقرا جای سجده تلاوت دارد، ما چیکار کنیم؟ از شما حاجی محترم خواهش میکنم که در همین مسئله روشنی اندازید. یعنی سجده تلاوت در اصل مثال مردم ما و شما درک ندارد. در 14 جای قرآن سجده تلاوت است. یعنی وقتی که همین 14 جای قرآن سجده تلاوت دارد، وقتی همین آیات ها تلاوت میشوند، باید که ما چیکار کنیم؟ بعد شنیدن همین آیت سجده تلاوت، یعنی آیت
بگیم همون سجده باید که 2 سجده را انجام دهیم. از این خاطر در ماشین ها وقتی که کاسته ها را که گوش میکنین، مثلا سوره اقرا در آیت سجده است، با شنیدن کاسته سجده واجب نمیشود. فهمیدین؟ بس شنیدن از کاسته اگر آیت سجده خوانده شود این در واجب نمیشود. فقط در حالتی که از آدمی همین بگیم زنده در پیش شد یا در داخل نماز باشد آیت سجده را خواند، برای آدم خارجی نماز هم واجب میشود. سوال ها را مختصرا جواب میگیم برای که سوال خیلی زیاد است، چی در خانه و چی در پیش ما. السلام علیکم داملای عزیز، مادر من سینش به 45 رسیده است اما نماز نمیخواند. من مادرم را میگویم که نماز خوان، او میگوید که سوره ها را از یاد کردن نمیتوانم. اگر رفته را در نزد دفتر را در جای نماز ماند و از روی دفتر خواند، نمازش درست است یا نه؟ و اگر صاف نخواند نماز خوانده خودی من که پسری او هستم در نزد خداوند قبول و در نامه اعمالم نوشته می شود یا نه؟ التماس داملای عزیز جواب درست دهید. یعنی نماز شخصی که مادرش پدرش نماز نمیخواند، فرزند نماز خوانند، نمازش البته در نامه اعمالش ثوابش نویسنده می شود و همچون نماز خوان در پیش خداوند محشور می گردد. یعنی این نماز خواندن ما و شما به نماز خواندن پدر و مادر هیچ دخالتی ندارد. از این خاطر وقتی که دفتر اگر بگذارد در پیش از بالای اون نماز خوانده بتواند اینم جایز است. یعنی جایز است که در پیش دفتر مانده و نماز خواند، از او یکی نماز نمیخواند، این البته ثوابش زیادتر است. السلام علیکم حاجی میرزا، روزی می شود که من از کار دیر می آیم، تا نماز شام نزدیک شد آبی گرم نیست، تا آب گرم میکنم وقتی نماز میگذرد، با آب خنک درست است؟ بعضی روز می شود البته درست است. با آب خنک هم شما طهارت کرده می توانید، لیکن در حالت آب خنک استفادهش درست نمی شود که اگر شما مریض شوید. از حساب آب خنک اگر در وجود شما زلال و نقصان پیدا شود، این صورت آب خنک ترک کنید و تیمم کرده نماز بخوانید. اگر شرایط آب گرم قطعی مثال یگان زلال در وجود شما پیدا نشود، بعد با آب گرم چیکار میکنین؟ طهارت میکنین، نماز خواندن میگیرین. السلام علیکم داملای شیرین سخن، با همین سوال من جواب گردانید. میگویند که در خانه صورت گرفتن اوبال است، راست است یا دروغ؟ 10 بار ما تاکید کردیم که صورت گرفتن اگر بی عذر باشد، یعنی نه برای مثال پاسپورت و نه برای شهادتنامه و نه یک مثال قصد سفر و دیگر، اینها حالتهای ضرورت هستند. اگر در این حالتها شما صورت بگیریم با که ندارد، لیکن اینش رفیق ما، اینش مثال طلبه ما گفته قطعی اینا صورت میگیرین، اینش در نزد خداوند شما گناهکار میشین، زیرا که خودش یک اسراف است، هیچ معنی هم ندارد. نه در خانه صورت بگیرین، نه در بیرون خانه صورت بگیرین، نه در خانهاتون صورت ها را کشال کنید. امروز خانه همی کدام مسلمانی که میدرای حاضر البته صورت هست. تمام نمودی صورت چی در حمامای ما و شما و چی در پرهای دیوال ما و شما کشال هستند. امروز ایرا اکتفا نکردند با بعض مثال جوانهایی که علاقه صاحب دولت شدند، رفته مثال در شهرهای با از کلاب ما و شما بیرون در قالین ها همون صورت ها را مثال میزنن گرفته میارن. این چی معنی دارد آخه؟ هیچ معنی ندارد. سوال آخران میخونیم، وقت است. السلام علیکم داملای شیرین سخن، خداوند علم شما را از اینم دیده زیادتر گرداند. من یک چند سوال دارم، التماس با پرگی جواب گویید. دیوس چیست و کدام نمود آدم ها را دیوس گفتن ممکن است؟ وقتی که آدم از دنیا میگذرد طبق میگردانند، این کار در اسلام است یا نه؟ زیرا اکثر آدمان مرده را در همین وقت میگویند که پول بیار مادرت پدرت یا برادرت را آبرو کنی. یعنی دیوس ما بر شما خبر دادیم دیوس کی هست؟ کسی که غیرت در خانه خودش ندارد. یعنی وقتی که سخنش در زنش نمیگذرد، در دخترش نمیگذرد، این دیوس میگویند در اسلام. لیکن آدمی که مثال طبق میگردانیم، مثال دوره میکنیم، در اصل مثال اینها نه در آیت نه در احادیث های پیغمبر است که ما و شما دوره میکنیم برای مرده ها.
لیکن برای مرده ها فقط در مسئله همین ذکر می شود که هر یک نمازی که از همون انسان در حالتی که یعنی دیگر قدرت خواندنش نداشت از او اگر فوت شده باشد مقدار 2 کیلو گندم برای هر یک نمازش جدا میکنیم، یک آدم مستحق میتیم، خداوند به سبب همون 2 کیلو گندم دادگی همون نماز از بنده میبخشد. لیکن در حالت اون بنده قضا کرده باشد که دیگر در حالت خودش نیست، یعنی دیگر هوش ندارد، جانش هست لیکن تماما در اختیار خودش نیست، این حالت دا چیکار کرده میتونیم؟ این حالت دا میتونیم که در هر یک نماز ممکن 5 نماز ممکن 10 نماز اگر همون آدم در حالت بیهوشی باشد جمع میکنیم، هر یک نماز شد 2 کیلو گندم در دست یک آدم مستحق میتیم، خلاص. اینه که مثال بخشیدم قبول کردی، بخشیدیم قبول کردی، خیلی میگیم چی معنی ندارد. حتی مثال میگیم یک آدمی که در عمرش نماز نخوانده است میگیم بعضی را قضا کرده است و بعضی را ادا کرده است. در اصل ما دروغ گفتیم و ادا نکرده است. اکنون که ندای پرصدای ارجعی الی ربک راضیه مرضیه به گوش این بیچاره رسیده است، به سبب موت از ادای آن عاجز آمده است. از این خاطر اینا از اسلام نیستند. کسی که اگر در حق پدر و مادرش میخواهد که مثال فدیه صوم صلات دهد، این است که اگر هم پدرش در حالتهای بیماریه که در اختیار خودش نبود نماز ترک کرده باشد، انا این حالت ما حساب میکنیم 2 کیلو گندم سر هر یک نمازش میدهیم، انشاءالله خداوند اون نمازها را میبخشد. السلام علیکم دولای محترم، از شما اول بخشش و بعدا پرسش. من 5 سال شد که نشأه میکشم لیکن 5 وقته نماز را میخوانم، آیا روا هست یا نه؟ با همین را میفهماندی. البته مثال وقتی که انسانی که نماز میخواند باز نشأه میکشد، نماز میخواند عرق مینوشد، نماز میخواند زنا میکند، این معنای چی را دارد؟ این معنای مسخره کردن با دین خداست، مسخره کردن است. از این خاطر اینها در نزد خدا این نماز و این عبادتش هیچ قدر قیمت ندارد، اینا در نزد خدا قبول هم نمی شود. نماز کسری صدق و صفا نیست اگر در کعبه بگذاری روا نیست. همین نمازی که اگر ای صدق نباشد، نمازی که از پاکیزگی و از تحت دل نباشد، اگر شاعر میگه در کعبه که بخوانش خدا قبولش نمیکنه. از این خاطر کسی که نماز میخواند، کسی که راه اسلام برای خودش اختیار کرده است، با تمام آن چیزی که از این گر تو میخواهی مسلمان زیستن نیز ممکن جز به قرآن زیستن. اگر میفارد همین عنوان مسلمانی را، چی در دنیا تو را مسلمان میگن چی در آخرت، چیکار کن؟ از همین قانون قرآن بیرون نشو. قرآن نشر هم حرام گفته است، عرق هم حرام گفته است، زنا هم حرام گفته است. از این خاطر وقتی تو در حرام خدا میدروی باز عبادت میکنی، این هیچ معنی ندارد. اینجا 2 سوال به فکر بسیار بحث طلبند. انشاءالله اینها را در باب تقدیر یک برادر سوال کرده است. اینجا 2 کس سوال دادن در باب تقدیر. انشاءالله خیلی بعداً این سوال ها را میخوانیم و باب تقدیر را با شما بحث میکنیم. سوال آخران را میخوانیم. السلام علیکم بابای داملا، سوال: برای چی قرآن ها از یکدیگر از تشدید زیر زبر فرق میکنند؟ من قرآن را میخوانم، در یک تاش میشاء و در دیگرش میشاء، من یشاء و میشاء نوشته است. آیا کدام اینها درستند؟ قرآن ها غلط نیستند، قرآن ها درستند، لیکن فهمیش همین برادر خودش غلط است. همین برادری که مثال میگه در یک تاش من یشاء، در یک دیگهش من یشاء آمده است. در اصل برای قرآن خواندن باید تجوید خواندن در کار. اگر کدام شما تجوید نمیخوانین، یعنی تجوید یگانه کتابی هست که شما را راه درست قرآن نشان میده. همین من یشاء، همین جا همین نون برای چی من یشاء می شود؟ برای 4 حرفی است: یا و میم و نون و واو. بعد نون ساکن اگر همین ها آمدن، هر آینه نون پرتافته می شود و در این حرفا داخل کرده می شود.
یعنی من یشاء، درستش من یشاء می شود. اگر تو تجوید میخواندی این سوال البته از ما نمیکردی. برای همین قرآن اینش از اینش فرق دارد. همین سخنها را پرتویم. همین در مردم کلاب ما و شماست که نه این کتاب این خیل میگد، این کتاب این خیل میگد. نه، کتابا همه درست، همه صحیح، مگر مردم خودش غلط هستند، مردم خودش نمیفهمند. بابای حاجی التماس یک جمعه را درباره چگونگی عذاب گور و پول صراط و سوالهای منکر و نکیر نقل میکردی. ممکن تسلای دل من زیادتر و خوبتر میشد. ما در این بابا صحبت داشتیم. میگویند که حضرت امام مسکره جان پسر حضرت علی است. آیا این درست است یا نه؟ برای ما و شما بودن همین حضرت عسکری است، مسکری است، همینا را فهمیدن هیچ حاجت نیست. بچه علی است یا بچه حضرت عثمان است، چی لازم ما و شما ده؟ اگر چند کی را مسکری جان نمیگن، عسکری جان میگویند. اینا مرقدشون در اینجا نیست. نه اینش، نه مثال حضرت سلطانش، اینا در جنگ حضرت علی کشته شدگیند. وقتی با معاویه جنگ میکنن، همین حضرت سلطان ویس قرنی در همون جنگ کشته میشد از پشت حضرت علی. اینا مرقداشون نیست، با حدیثای صحیح هست. برای همین ایرا عسکری جان میگن که نبیرای حضرت علی هست. لیکن دانستنش با ما و شما هیچ شرطی ندارد. بارانی که روز قیامت میبارد میگویند که مثل نطفه بر این است. این نطفه چیست و باران چگونه میریزد؟ ما اینا را صحبت کرده بودیم که این یکی از نشانه های قیامت است که تمام مردم وقتی که از دنیا میگذرند، یعنی دنیا که وقتی تمام میشود، خداوند از آسمان 40 روز آب منی میبارد. همین آب منی نطفه‌ای که از مرد جدا میشود، همین خداوند مثل بارش میریزد که همینها در تمام استخوان و جسدی که در زمین هست تأثیر میکند و از همین نما یافته چکار میکنند؟ میسبزند و نزد خدا حاضر میشوند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. پروردگارا ثواب و اجرهای این موعظه را در نامه اعمال این جمعیت ما خدایا کتابت بفرمایی و این برادرهایی که ما را سوال کردند و سبب نگاه کردن به کتابها شد، خدایا همه اینها را عمر دراز و تن صحت و خاطر جمع نصیب بگرداند. و برادرانی که اینجا خیر احسانها کردند، هر مراد و هر مطلوبی که در دل دارند، خدایا برآورده خیر بگردانی. آمین یا رب العالمین. اینجا اینجا یک چند برادرها یاردم ها کردن، اینها را یک در حقشون دعا میکنیم، بعدا انشاءالله نماز میخونیم. برادر الهام و عبیدالله یک مبلغ کلان برای ما یک شرح مثنوی آوردن و برادرها دو کس از این محله ما و شما شیروگن و ظفر که تعمیر همین طهارت خانه را آبهای گرم و خنکش انجام دادن، یعنی کشیدن تربه را همه را، خدا را شکر اینش هم انجام یافت. و دو برادر دیگر داریم در همین جمعیت نشسته ما هستند، اینها همون تنکه های تار طهارت خانه را همش مبلغش دادند که قریب 60 دانه می رود که با اگر حساب کنیم $500 می شود. این آورده در دست ما دادند که بالای همون را تنکه بگیریم. و یک برادرمان که بابا نظر، برادر حاجی تورالی، یعنی یک دینامیک آوردن، باز $200 دیگر بالایی دادن که برای همین تعمیر طهارت خانه. و اینجا برادر که میبلا و برادرمان استاد سلطانم یک مقدار تروبه آوردن برای همون طهارت خانه. و الحال بابای گریزم از این محله ما و شما گذشته است، 50 سامانی برای یاردم مسجد روان کردن که در حق همه اینها یک جای دعا میکنیم. خدای مهربان برادرانی که سهم خشون گذرانیدند با امید دعای همه ما و شما، خدایا همش عمر دراز و تن صحت و خدای دولتشون باز هم زیاده بگردانی، فرزنداشون خدایا در پناه رحمت خود نگه بداری، هر مراد و مطلب های نیکی که دارن خدای مهربان به حرمت این روز جمعه برآورده بگردانی. اللهم اعین علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم داملای خوب و مهربان. داملای عزیز، از شما و از همه داملاها بخشش میخواهم و سوالی دارم و التماس این را خوانید.
زیرا جوابش برای چندین نفر لازم است و مورد بحث قرار دارد. آیا برای داملا داشتن تلفن دستی و ماشین خارجی درست است؟ کدام برادری البته همون تلفن ما را دیده است، همین سوال کرده است که برای داملا تلفن دستی و های ماشین خارجیش که نیست، ماشین خارجی داشتن درست است یا نه؟ پیغمبر خدا میگوید قال رسول الله صلی الله علیه و سلم احسنوا لباسکم و اصلحوا رحالکم. پیغمبر خدا میگوید اگر در شما شرایط نو کردن لباس باشد لباس هاتون نو کنید. اگر در شما شرایط نو کردن چیزهای سواره باشد چیزهای سواره تون رنگ و برنگ کنید. این حدیث پیغمبر خداست. از این خاطر معنای او را ندارد که وقتی که آدم ملا شد باید که از تمام این تلفن و ماشین و لباس زیبا محروم باشد. نه، بلکه این خاص برای همه ما و شماست که کدام ما و شما اگر ذره شرایط لباسی نو کردن داریم یا مثال خریدن یگان سواره داشته باشیم، باید که سواره نو هم خریم، لباسی نو هم بپوشیم. اینا یگان جای عیب و جای گناهش نیست. برای همین این عقیده ای که باید که مثال داملا از اینها محروم باشد، اینا عقیده های غلط هستند. اگر مثال برای داملا که جایز نباشد برای شما هم جایز نیست. داملا مثال خاصه یگان جنسش از یگان آتش و از یگان مثال بگیم از یگان ماده دیگر نیست، این هم انسان هستند. برای همین آن چیزهایی که در دورهای پیغمبر بودن اونها را در این زمانه ما و شما استفاده کردن ندارد، شرایطش نیست، معنی ندارد. در دورهای پیغمبر خدا میگوید یعنی چنان شخصانی بودن که همین پوستک هایی که ما و شما در زیر پا میپرتویم همین ها لباسشان بود. کنی کدام شما همون پوشیده میتوانید؟ نمیتوانید. در دوره حتی پیغمبر خدا اسب داشتن. همون روز بهترین چیزی سواره اسب بود. پیغمبر خدا اسب داشتن، اسب سوار میشیدن. اگر ما فکر میکنیم که همین ماشین های بهترینی که الحال هست همینا در زمانهای پیغمبر میشد، هر آینه پیغمبر در همینا سوار میشد، این گناهی نیست. پیغمبر خدا وقتی که اگر در یک ماشین بهترین بنشیند این جای گناهش نیست. یا ما و شما بهترین لباس بپوشیم، فقط بهترین لباس پوشیدن و تلفن داشتن و ماشین داشتن سبب تکبری و مغروری ما و شما نشود. من ماشین دارم، من تلفن دارم گفته و بعد سر بلند کنیم و دیگر یگان آدم سلام هم ندهیم و پروای هیچ کس نکنیم، اینش در نزد خداوند خوب نیست. بازم اینقدر نعمت‌های داشته باید که باز چی باشیم؟ آدمی عادی باشیم، خاکسار باشیم، با همه معامله خوب داشته باشیم. السلام علیکم. داملای شیرین سخن. در محله ما یک ملا امام بود. او به ما فهمانده بود که نماز را قضا خواندن گناهگار است. البته در مذهب ابو حنیفه خواندن نماز قضا این واجب است. در ما و شما اگر نمازهای قضا باشد، یعنی نمازهای قضا داریم، ما به هیچ ملا کار نداریم. کدام ملا قضا را این کار میکند، فرش این کار میکند، ما به هیچ کس کاری نداریم. لیکن کدام شما اگر میخواهید که مسئله اصل ابو حنیفه را به شما آگاه کنند، مرحمت به ما مراجعت کنید. زیرا الحمدلله امروز در نزد ما تمام آن فقه حنفی که عبارت سر به سر آیت قرآن و احادیث های پیغمبر است موجود است، بتونین که مثال مراجعت کنید. نماز قضا را اگر شما نخوانید شما در نزد خدا گناهگار هستید. نمازهای قضا تان بخوانید، عبادت است. عبادت کردن چی جای گناهگاری دارد؟ حالا که پیغمبر خدا را جنگ خندق اگر همون الله میدانست 4 نماز پیغمبر خدا قضا کردن، یکی نماز عصر بود، نماز شام بود، نماز خفتن بود، ویتر بود. لیکن چیکار کردن؟ این حدیث پیغمبر خداست که راویش ابن مسعود است. کان نصف اللیل،
ابن مسعود میگوید نیم شب شد فقام رسول الله صلی الله علیه و سلم، پیغمبر از جای خود خیستند. فبدأ بالظهر فصلاها ثم العصر ثم المغرب ثم العشاء. پیغمبر خدا خیستند و اولا از نماز پیشین سر کردند، نماز پیشین خواندند، نماز عصر خواندند، نماز خفتن شام خفتن خواندند، بعدا نماز ویتر خواندند. اگر لازم کی نمیشد نماز قضا میگفتند خیر تمام خدا بخشیدش. یا در لیلة تعریس هم پیغمبر خدا نماز بامداد با همراهی هم سنت و هم فرضش خواندند. برای همین کدام یک شما اگر نمازهای قضا داشته باشین نمازهای قضا را بخوانید و میدی فتوا هیچ کس نشین. السلام علیکم داملای عزیز، سوال در نمازهای وقتی بعد از سوره فاتحه 2 یا 3 یا از این زیاده سوره بخوانی نماز درست می شود؟ اگر در یک رکعت نماز چنین بخوانی، مثال در رکعت فرض یا سنت نماز بامداد بعد سوره فاتحه سوره کوثر، کافرون، نصر و اخلاص و مانند اینها خوانده شود، درست است؟ گناهگارم دعا کنید. یعنی مقصد این برادر این است که مثال ما و شما الحال نماز جمعه میخوانیم 2 رکعت، بعد سوره فاتحه را خواندن شما میتونین که سوره فیل الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل خواندین، با همین سجده کنین نمازتون درست میشود. یعنی با یک زمی سوره هم نماز درست میشود. لیکن اگر شما خواهشتون باشد بعد سوره نصر مثال سوره قریش لإیلاف قریشین میاد این را ضم کنین، بعد سوره ماعون میاد ارایت الذی یکذب بالدین این را ضم کنین. یعنی میتونین در یک رکعت 4-5 سوره را بعد سوره فاتحه بخونین. این با که نداره، زلال نداره. اگر شما به شرطی که تنها گذار باشین و وزنینی به قوم نیاید، زیرا پیغمبر خدا میگد اذا اما احدکم الناس فلیخفف، وقتی که شما ملا شدین پیشوای مردم شدین نماز مردم خواندنی که شدین فلیخفف نماز سبک بخونین. فإن فیهم الصغیر والکبیر والضعیف وذا الحاجه، زیرا اینه که در این جمعیت شما موی سفیداست گفت پیغمبر، کسلی هاست، آدم های سراستیمه هستند، صاحب حاجت ها هستند، از این خاطر نماز سبک بخونید. یکی تنها گذار باشی مرحمت کدام چند سوره را که از پس فاتحه میخونی این حقی توست. السلام علیکم داملای شیرین سخن، از شما احترامانه خواهش میکنم که به سوال من جواب درست دهید. اگر نماز پیشین قضا شود بعد از نماز عصر و پیش از نماز شام خواندنش درست است یا نه؟ التماس جواب درست دهید. یعنی بین عصر و شام فقط خواندن تحیه مسجد که اینها در نافله میدرایند، خواندن شکر وضو، خواندن 2 رکعت برای ارواحها، اینها بین عصر و شام جایز نیست، مکروه هستند. لیکن در شرح الوقایه شرح مختصر چی میگوید؟ جایز است نماز قضایی را خواندن. نماز قضایی این حکم واجب دارد، برای همین بین عصر و شام شما میتونید که نمازهای قضایی تون بخونید، چی همروزه باشد چی پیشینش باشد، با که ندارد. السلام علیکم ناملای شیرین سخن، توی کردن ثواب است یا مولود؟ بعضا آدمان میگویند که مولود درست نیست، با سوال من جواب گردانید. معرکه کدامش که خالی از منکرات شرعی باشد همونش درست. مولود نادرست گفتگی آدم البته ناحق است، خودش نادرست است. در رسول اکرم میگوید حدیث های مبارک در کدام اسلام بهتر است ای پیغمبری خدا؟ کدام اسلام بهترین اسلام است؟ پیغمبر چی گفتند؟ افشاء السلام و اطعام الطعام. سلام آشکارا گفتند یعنی با صدای بلند السلام علیکم، و دویم طعام دادن، اینها بهترین عملهای اسلام هستند. و در مولود دادن طعام است و از همه رکنهای خیلی مهمه که حتی پیغمبر گفتند 4 چیز جهاد در راه خداست که دوی این چی است؟ الامر بالمعروف و نهی عن المنکر. امر معروف و نهی منکر اینها جهاد هستند.
که در مولود این دو امر چی می شود؟ اجرا می شود. این چی جای غلطش است؟ این جای غلط نداره. لیکن توی کردن ما و شما اگر خالی از عرق نوشی باشد، خالی از رقص و بازی باشد، انشاءالله اونش هم هیچی زلالی ندارد. لیکن وقتی ما و شما مثال یک توده خواهر و اپا و بیگانه ها را جمع میکنیم و با اون مردهایی که مست هستند و دستها را تاو میتند، در گردن زنی تو میزند، در گردن خواهری تو میزند، این صورت مردن توار مردک بهتر است. مردن بهتر است. وقتی زنی تو و خواهری تو با یک مردی مست الست رقص میکند و تو چشمهات کشاده و تماشا داری، این مردی نیست، این ایمانداری، این دیوسی است، اینش ناجایز. لیکن اگر با همین یک موسیقی اگر انجام بیابد خالی از حرام کرده های دیگر خدا باشد، با که ندارد مرحمت. السلام علیکم داملای عزیز، من مخلص شما هستم و از شما خواهش دارم به سوال من با پررگی جواب گویید. آیا با خانه حرام قسم خوردن به نکاح یکان ضرر دارد؟ البته. کسی میگوید که خانم حرام که من همین کار نکردم، در اصل کرد است، خانهش حرام میشود. این قسم قد شما هیچ وقت قسم نخورین که اینم یکی از واقع شدن طلاق ها هست. وقتی شما اگر قسم خوردین در حال جشن‌های استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان، کنستیتوسیا جمهوری تاجیکستان، وحدت ملی، این عیدهای دولتی هستند. این عیدهای دولتی قید کرده می شوند. نوروز، صده، مهرگان، عید رمضان، عید قربان و دیگر عیدها طبق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان برگزار می گردد. اینها را جشن گرفتنشان اجازت و درست است، هیچ جوابگری ندارد. خب در سطح دولتی جشن تأسیس و اداره و مؤسسها، تشکیلات های دولتی، همچنین زادروز و یادبود شخصانی که به دولت و جمعیت خدمت های شایسته کردند طبق ترتیب مقرر نموده حکومت جمهوری تاجیکستان انجام داده می شود. مثل یک اداره را 10 سالگیش قید میکنند، یک شهر را 20 سالگیش قید میکنند. خب یا یک آدم معتبری هست که در جمهوری خدمت شایسته کردن 60 سالگیش قید میکنند. اینها هم از روی نظام و تنظیم به قید گرفته میشوند و گذرانیده میشوند. آراستن ضیافت رسمی به مناسبت تعیین شدن به وظیفه دولتی، یک آدم میرود یک گویم که حکومت یک شهر ده سردار حکومت میشود. خب یا گرفتن رتبه، یا یک گویم که کارگر ارگان داخلی یا امنیت یک رتبه بلند میگه، یا پلکانی میشود یا گنرال میشود. یا گرفتن عنوان، مکافات های دولتی و درجه علمی و تأسیسی منع است. اینا حق ندارند که برای گرفتن عنوان، برای گرفتن وظیفه، برای یگان مکافات دولتی گرفتن معرکه آراسته کنند. این اجازت نیست. ماده 8 درباره زادروز، جشن زادروز به طور اختیاری تنها در دایره عائله گذرانیده می شود. این دین رجدینی میکنند سیاتر، اینا را هم کلانا خودشان میکردند، اینا را خلق عادی نمیکرد. اینا را اگر کسی هم قید میگیرد این هم منع است. مثلا ما و شما از زادروز هم دین رجدینی بسیارتر میگیم. کسی که امروز تولدش قید میگیرد این هم حساب جنایت است، این هم اجازت نیست. فقط در دایره خانه اگر قید میگیری اجازت است، بیرون از خانه اجازت نیست. ماده 9 ختنه سوری، ختنه کردن. خب ختنه سور با طور اختیاری در یک روز با اشتراک 60 نفر تنها در دایره یک چاربینی ضیافت یا دادن آش با خرج کم گذرانیده می شود. مثال ختنه سوری را می دانیم، مثال خودمان ختنه توی می گوییم. همون ختنه توی کردنش
آخری عدد 60 نفر و از او پایانتر، از او زیادش اجازت نیست. با پختن یک طعام در خانه گذرانیده می شود. ولی اینا را من می خوانم، از پشت اینا چاره های سخت می بینم، بسیار چاره های سخت می بینم. خب ختنه می تواند به توی دامادی و عروسی با رعایت طلبات ما دی قانون یک جا گذرانیده شود. می تواند که مثال هم توی یک جا کند، هم ختنه سوری را یک جا کند. اینم میگوید ضلالی ندارد. ختنه با رضایت پدر و مادر در مؤسسه های طبی و یا از جانب استاهای کسب اجازت نامه داشته با رعایت قاعده های طبی انجام داده شود. مقصد همین ختنه را کردنشم میتواند پدر و مادرها در بیمارخانه ها یا استاهایی که گویم که تجربه دارند، خب استاهای معروف و مشهور هستند، مردم میداند اونها را، اونها هم میتوانند که این ختنه را انجام دهند. چگونه که قید شد که در تمام دنیای اسلام تا 7 روزگی ختنه میکنند، در ما و شما این وجود ندارد. بسیار نیک می شود که اگر ما نیز در همون بیمارخانه وقتی که مثال مادرها و اپاها و زنها اگر وقت فرزند میزایند همونجا ختنه کنند، بهترین صورتش همین است. خب در ختنه سوری، در همون ختنه توی معرکه های مصلحت آشی، بوسکشی، گوشتینگیری، آردبیزان و انعام کردن و استثنای تقدیم توفه ها به طفل منع است. یعنی بسیاری ختنه توی هایی بود که با گوشتینگیری و بوسکشی و به همین مبدل می شد. اینها هم از روی این قانون گذرانیدنش جنایت است. خب توی دامادی و عروسی در یک روز با طور اختیاری به آراستن ضیافت برای تا 150 نفر و دادن آش توی برای تا 200 نفر از حساب هر دو جانب گذرانیده شود. عروس و شه هر دو یک جایه، حد آخر تا 200 نفر می توانند که اینقدر مردم آب و نان دهند. تشکیل معرکه های فاتحه توی، مصلحت آشی، ادانه بری، صندوق بران، سر و پا بینان، چای گشتک، رئیس طلبان، خود طلبان، تقدیم سر و پا برای مهمانان طرفین و خویش و تبار داماد و عروس منع است. خب یعنی اینا هم منع هستند. بغیر همین توی دیگر از همون روز اول تا آخرش همش از روی این قانونی که مجلس عالی در پیشنهاد شده است قبول می شود، جنایت است. بسیار نیک است، به خدا قسم هر کدام این میدانین هر یک حرفش 100 ثواب دارد. هر حرفش میان این مردم کند از دسته این فاتحه و این گویم که مثال داماد طلبان و حاجی طلبان و مثال دیگر تماما باور کنید اینا همه آخر غیر گویم نه در شریعت و نه در دنیا و همش باور کنید یگان معنی ندارند. بسیار خوب شده است. خب مراسم های داماد طلبان و عروس بینان به طور اختیاری در دایره عائله با اشتراک 15 نفر گذرانیده شد. این بسیارتر گفتن مردم خوجند قید میکرده است. بسیار معرکه کلان بوده است داماد طلبان یا عروس بینان. در خودمون که اینا هم هستند، فریاد کردن خسر و مثال آوردن عروس و دیگر لیکن اونجا بسیار مشکلاتش وزنین بوده است. همگی 15 نفر اجازت دادن، دیگر اینا را اجازتش نیست. مراسم های دفن و عزاداری من اینا را مختصر خوانده ایستادم. خب معرکه توی همین قدر یاد شده است. خب معرکه مرده، مراسم های دفن و عزاداری، مراسم جنازه به محدودیت شماره اشتراک کنندگان صورت گیرد. یعنی چند نفری که جنازه خان می آید اینش جنایت نیست. 1000 کس می آید، 2000 کس می آید، آمدن گیرد جنازه را خواند، اینش هیچ محدودیت ندارد. مراسم 3 به دادن طعام گذرانیده شود. خب 3 بگه میکنیم لیکن به طعام. هر کسی که می آید فاتحه
دعا میکند در حق گذشتگی او تمام طعام خوردن ندارد. فقط همون مردم که دیگ سفید کنان میگن، خانه حلال کردن میگویند، دیگر میگویند، همون اگر با طریق گویم که همون پختن شیربرنج که میگویم اگر انجام دهد و باکی ندارد. مراسم های چیل با طور اختیاری با اشتراک تا 80 نفر و سال با طور اختیاری با اشتراک 100 نفر به دادن یک طعام گذرانیده شود. این دو معرکه بعد فوت اجازت آمده است، یکی معرکه چیل، یکی معرکه سال، که اینم با اختیاری هست، این اجباری نیست. خواهی میگذرانی، نخواهی نمیگذرانی. کسانی که ملامت میکند شما را، اونها را هم قانون جزا میده. کسانی که شما را ملامت های میکند که این پدر تو را 50 سال 60 سال آب نان داد، حق یک هفته را نداشت، حق 100 آدم نان دادن نداشت، این گونه سخنان از ما و شما صادر می شود. اینا هم همچون یک گوییم که جنایت در نزد همین قانون می شده است. خب در مراسم های دفن و عزاداری تشکیل آش سر تخته، دوشنبگی، جمعگی، 7، 20، 6 ماهگی، همچنین دادن پول نقد و دیگر اشیا منع است، با استثنای حق قبرکن و مردشوی. حق قبرکن قطعی مردشو میتیم، دیگر سیبگه، سرتخته، جمعگی، 20، 6، 40 و روز مرده پولی که میپرتاید یا پول تقسیم کنی، اینا قطعیاً منع هستند، اینا اجازت نیستند. خب این ماده 11 بود. ماده 12 معرکه گوسل و پیشوای حاجیان در دایره عائله گذرانیده شود. وابسته به حج تشکیل معرکه حاجی طلبان و حاجی عاشق قطعیاً منع است. کسی حج می رود و نان میکند به جوابگری کشیده می شود. کسی از حج می آید و نان میکند به جوابگری کشیده می شود. این در دایره عائله گذرانیده می شود. هر کسی زیارت میکند، مرحمت زیارت خالص از برای خدا هست. حاجی هر چی تحفه آورده در دستش میتد، در حقش دعا میکند، هر دوشان خرسند میروند. من میدانم ولی بسیار آدم ناراحت میشود. یک بار خودتان حج روین بعد میفهمید، یک بار حج روین از حج بیاین بعد این مشکلات حس میکنید، بعد میگویید که بسیار سخن حق است، بسیار درست است. یک هفته از خانه برآمدن نمیتونید، یک ماه باور کنید، حاضر یک هفته شده است، یک هفته از خانه بیرون برآمدن نمیشود. با هم حاجی ها را میبینید خدا نگهشان دارد، هم مردم ها وقتی عبید در زیارت میان، وقتی عبید در. خب جای برگزاری جشن مراسم ها در کجا باید که اینا جشن گرفته شوند؟ مثال آدمایی هستند که در سکسی ها زندگی میکنند، خب آدمایی از حولی های تنگ دارند. جشن و مراسم ها در میدانچه ها، حولی های نزد بناهای استقامتی میتونین که همون مثال سکسی هایی که وجود داره میدانچه دارد، در میدانچه هم قید میکنین. خب داخل خانه های شخصی، اگر خانه هاتون کلانتر باشد، در حولی ها در خانه هاتون، یا در طرف خانه ها، در طرف خانه ها هم، در رستوران ها هم قید کردن هر یک جشن هایی که اجازت است، قید گرفتنشون اجازه است. در طرف های خوجند ما چند معرکه هایی که رفتیم، معرکه های توی که با طریق پند و موعظه میگذرد، همش در رستوران میگذرد. تمام مردم خوجند، از آن جمله در دوشنبه هم که من زیاد میروم، اکثر معرکه هایی که میگذرونیم همش در طرف خانه میگذرد. بسیار هم خوب میگذرد، هم گویم یگان مشقت به خانه‌دار نمی شود، همه ظرف ها و همه طعام از حساب طرف خانه می شود، فقط سم گذرانی. خب وقتی من طرف خانه میگم، فقط شما در طرف خانه فکر نکنید که جای مثال فسق فساد است، بلکه در اونجا ما نیز می توانیم که معرکه های جشنی که داریم قید کنیم، این در ما هم حق داریم. خب یا آشخانه ها یا توی خانه ها با رعایت ترتیبات جمعیتی گذرانده شود. مراسم مولودخوانی، مولود با طور اختیاری تنها در مسجدهای جامع
به جمع آوری و دادن مبلغ پول و طعام صورت گیرد. مولود پیغمبر خدا اینم در همین ماده 13 جای کردن که فقط در مسجدها گذرانیده شود، به دادن طعام صورت گیرد و به دادن پول. در خانه ها قید کردن مولود اجازت نیست. در جشن و مراسم ها پاشیدن و چسبانیدن پول نیز منع است. پول چسبانی که می شود زیادتر پولا را در اون رقاصا می چسبانند، کیدا می چسبانند دیگر. خب ساعت های گذرانیدن جشن و مراسم ها در روز استراحت از ساعت 10 تا 23، در روزهای کاری از ساعت 6 تا 23 گذرانیده شود. روز استراحتی از ساعت 6 است، 6 سحر تا 11 شب روزهای استراحتی. روزهای کاری باشد از ساعت 6 بیگاه تا 11 شب اجازت است. دوامناکی توی و معرکات تا 3 ساعت مقرر کرده شود. همین مدت گذرانیدن توی، لیکن وقتش فقط 3 ساعت. از 3 ساعت زیاد دیگر اجازت نیست. اگر شود ما می توانیم که مراجعت میکنیم به همون جایهای دخلدار، با اونجا که والی وظیفه‌دار میکنند، وکیل‌ها و دیگر. این خیلی وظیفه مهم است، باید که اجرا کنند. خب شخصانی که طلبات این قانون را ویران میکنند مطابق قانونگذاری جمهوری تاجیکستان به جوابگری کشیده می شود. جوابگریش هم در اینجا آمده است. برای ویران نمودن ترتیبات مقرر نموده قانونگذاری جمهوری تاجیکستان آید به تنظیم عنعنه و جشن و مراسم ها، شخصان واقعی ما و شما با مبلغ 2000 سامانی جریمه کرده می شود. اگر مبادایی که همین چیزهایی که گفتیم اجرا کردی، یک جمعگی را گذرانیدی، 2000 سامانی باید که تو جریمه تی. خب شخصان منصبدار، کسانی که منصب دارن و اونها ویران میکنن با 5000 سامانی جریمه میشوند. شخصان حقوقیش گویم که نمین مؤسسه هایی که وجود دارن، تشکیلات هایی که هستند، اگر اینها ویران کردن با 10,000 سامانی جریمه ستانیده میشود. این بود آن چیزی که گویم در همین مجلس پیشنهاد شد و با تمام گویم که پیشواها وظیفه‌دار کرده شد که اینا به سمع مردم رسانیم و اینا خوب رسانیم تا که مردم اینا البته قبول گردانند. انشاءالله گفته همون سردار دولت که از بین 2 سال گذرد بعد شما با این مرد رحمت میگوییم، زمانی که اگر ما از این خراجات ها اگر نجات یابیم. اینا حتی در همون جمع شما گوش کرده باشین، این را گفتن یک روز نجات است. نجات از چی؟ نجات از خرافات، نجات از بدعت، نجات از اسراف است. بسیار یک روز بهترین برای ملت تاجیک است. اگر باور کنین خوب درک کرده باشین، قسم به خدا از برای خدا میگویم، از برای هیچ دیگر غرض و هیچ تکیه نمیگویم، فقط از برای خدا میگویم بهترین روز برای مردم ما و شما هست. ما می توانیم که اینجا پیشنهاد شد که تشکیلات جمعیتی خیریه شده می شود. فقط صدقات شما در خوردن در پول دادن نفهمید. صدقات حتی خندیدن به چهره یک برادر صدقات است. از راه یک چیزی که مردم آزار میدهد بردارش صدقات است. خب یک برادری مسلمان تا دستش گرفته یاردم کن، یک کمک خانهش انجام ده، اینم صدقات است. حتی تو در خانه با زن و با فرزندات معامله خوب داشته باشید، اینم صدقات است. حبیب خدا میگه حتی شما درخت شینانین یا زراعت کارین، اینم صدقات در پیشگاه پروردگار است. همه اینا صدقات هستند. صدقات فقط یک خوردن و پول گرفتن نیست. برای همین تشکیلات جمعیتی خیریه‌ای که در تاجیکستان کشاده می شود، ما می توانیم که اگر آنقدر دلسوز باشی، آنقدر اگر تو خواهی که ثوابش به پدر و مادر اولادت گذرد، در همین تشکیلات برده پول مانا می گذرانیم و اونجا چندین راه ها دارد در کجا این صرف کردن در کار، در یتیم خانه، در راهسازی، خب در یگان مثال ساختن ناب راغون است، ناب سنگتوده است،
در کجا میخوای پولی تو رود؟ همون صورت حساب در پول روان میکنه. پس انشاءالله ما موافق همون روان کردگیمان در پیشگاه پروردگار ما ثواب میکنیم و هم ملک من آباد میشود، شهر باد آباد میشود. چه پهلوهای خوب داره. اگر مبادا یگان جای نافهمی باشد مرحمت من گوش میاندازم شما را. اگر سوال داشته باشین به خطی هم مرحمت از همین بین سوال باشد گوش میاندازم. خب این گذشتیم بود در اینجا شهرتاز هم قید کردن که اگر کسی که این معامله را که انجام میدهد این هم جنایت است. این برای که این خودش طلا و تاراج است. گفتن اینا در همین داخل که وقتی که من الحال خواندم شما دقت نداده، همه اینا وجود دارد، حولابری و حولایاری و فاتحه و همه این وجود دارد. اینها را انجام دادگی هم همچنان است که ویران کردن همین ماده ها و قانون ها هست. خب بله وقتی که بله یک زن از کلچشمه اگر شما گوش انداخته باشین پیشنهاد کرد که معرکات در قسم شب گذرانیده نشود بلکه در قسم روز گذرانیده شوند که همه بی ترتیبی ها در شب است. آخری وابسته به ایمانداری شما ای آخر. برای همین این وابسته به شما است. او تکلیفش قبول است، فقط به شما حواله است. خواهید تا 11 را نکنید. سحر توی تا در 2 ساعت بگذران تمام، 3 ساعت بگذران تمام. خب بله حاجی هم میگوید که مثال در این جا آمده است که روز استراحت از ساعت 6 سحر تا 23 همین بین همین کدام ساعتی را که تو جدا میکنی برای معرکت تو حق داری. معنی را ندارد که همین سحر تا شب تو توی کنی. 3 ساعت آمدگی است. از 3 ساعت مثال ما زیاد دیگر حقوق نداریم. در ساعت چند میگذاریش؟ بله این مسئله که برادرمان میگوید مسئله موعظه کردن در توی و در گویم که همون ختنه توی ها، مثال روزایی که توی میشود در خانه ما و شما دختر توی و بچه توی و ختنه توی، اینا در کنستیتوسی آمدگی است که وجدان آزاد است، آزادی وجدان است. یعنی این معرکه‌ای که من دارم دختر من رخصت میکنم حق دارم که کسی را میارم پند موعظه میکند یا میخواهم یک سراینده را میارم و سراینده میگذرانم. این آزادی وجدان چگونه ای که میخواهی تو، اینش یگان ممانعت ندارد، اینش یگان جای من کردنش نیست، نمیشود هیچ وقت البته. خب اینا در اطرافش شب اگر تماشا کرده باشین همون سراینده افضل شاه پیشنهاد کردن که مقصد درباره گرفتن پول اینم در تنظیم در آید. حتی از نماینده کولاب هم گفتن که همون سراینده ها حقی همون اندازه دهند و در گرفتن پول هم یک رحم انصاف کنند. این پیشنهاد هم شد، شما گوش انداختین و جوابش همین بود که مقصد هر یک آدم به خودش قدر و قیمت دارد. معناش انا همین بود. کسی را میخواهی برده مثال خدمت را انجام میدهد وابسته به شرطنامه شما هست و وابسته به انصاف همون سراینده هست. اگر چیز پیشنهاد میکنه قبول داری میبری، قبول نداری این دیگر گفتن جایی که از پس او مثال گشته و او را مثال ملامت و مذمت و دیگر این ده گفت وقتها و دیگر این خیل پی این کارها ما گشته نمیتوانیم.
درباره محرم صحبت رفت. این برادرمان پیشنهاد میکنند درباره قلینگ آخر باور کنید یک چیز تعجب آور است. برادرای عزیز خیلی با دقت باشین. برای همین مردمی که در عصر 21 زندگی میکنیم، عصر 21، عصر ترقیات، عصر پیشرفت، ببین اینقدر بهبودی در مفکورای ما پیدا شده است. باور کن برای ما و شما همین لاهیه را قبول کردن همین معنای بخیردی ما را به خدا نشان میدهد که ما را یک چیزی که ضرر میرساند، اقتصاد ما را میشکند، ما همین ضرر خود ما حس نمیکنیم که این همین نه از اسلام ما است، نه از قرآن ماست، نه از گفته پیغمبر است، ضرر آورده ایستاده است. برای همین با مخصوص قانون قبول کردن. ببین یک بخیردی ما را به خدا نشان میده. باید این ما با یک گفته به مردم مسلمان وقتی سخن خدا و پیغمبر که رسانیده شد باید با جان و دل قبول کنند. لیکن افسوس که این نمیدانم که چی سبب باشد در این ما و شما که سخن خدا و پیغمبر رسانیده می شود، انسانی که به خدا و پیغمبر ایمان دارد، باوری دارد، قبول نمی کند. همین لایه را باور که قبول کردنشم من خواستم اونجا یک برآمد کنم بود شرایط، لیکن خودداری کردم برآمد نکردم که همین خودش بخیردی ما را نشان میدهد. باید که ما به لایه باور کنیم، به این قدر سرگردانی به خدای را قبول میکردیم، لیکن افسوس قبول نکردیم. اکنون یک نظام، یک فشار، یک قوه بالای سر ما میایستد، بعد ما گوییم که از اینها دور میشویم، الان که بر راحت ما و شما است، با فایده ما و شما است. برای همین قلینگ هم از جمله همون هست که این با انصاف شماست. حبیب خدا میگوید بزرگترین زن و بهترین زن همون زنی هست که قلینگش کم باشد. و شما پدر و مادرها انصاف کنید، همون دامادی که می آید منصبش تماشا نکن، فقط ببین اخلاق حمیده دارد، ببین که وای گویم که یک حکومت ایمان در وجودش هست، یک رحم انصاف دارد، همون برای خود داماد قبول کن. نه بس وای پول داره، بی پول دیگر اونش دیگر تو نظر نکن. همون زندگی خوب با دختر داشته باشد. امروز همه یک عقیده دارین، فقط دعا میتین خدا که همین زندگی دختر ما خوب کند، خدا که یک زندگی نیک در روبرو شود. پس برای زندگی خوب روبرو شدن اولی بدبختیش از همین قلینگ‌های بلندی که ما میگیریم از همین سر میشود. ببین چقدر کشاکش پیدا میشود. حتی یک مثالم شب آورد که زنهای بسیار را جمع میکنین، صندوقها کشاده میشوند، این مالش حرام است، این مالش حلال است، این مالش اینقدر قیمت دارد، این مالش اینقدر قیمت دارد، الله که در همونجا یکدیگر را سیاه کردن سر میشود. برای همین شما مردکین، امروز من میدانم که اکثر خانه ها را از همون رمک انتظام و اخلاق بیرون کردگی زنها شونند. خیلی کن پیش رای زنها تو نگیرین. خدا شما را در قرآن الرجال قوامون علی النساء خواند. شما در خانه رهبر هستین، خیلی رهبریتون اجرا کنین، حکمرانی کنین. چند نکاح ها در میریم اشتراک میکنیم، ما که الحمدلله که خیلی شد نکاح هم نمیریم، لیکن نکاح هایی که میریم اشتراک میکنیم ما روبرو نکاح میکنیم، هیچ شاهد ما در کار نیست. لیکن بسیار پدرها وقتی که میبینید در خانه که مثال زن همه قاعده و قانون که در دستش است، دیگر 1 ساعت و 2 ساعت قطعی از اون مرکه خسته نمیتونی. رفته گپ زن دختر تا تیزتر مثال همون وعده شو و همون نفس شو به همین جوان بخشد. مثال همون زنکا میدونن من نمیتونم، من یگان گپ ندارم. سرخه همون زنکا که دانن همون مثال گویم که گپ در دست زنک باشد، تو در اون خانه چیکار میکنی دیگر؟ و ایناش وابسته به خود شما هست. اون چیزایی که مثال در قانون ها قبول شدن این فقط برای بهبودی ما و شماست، و آن چیزایی که فرمایش هایی که هست ما میتونیم که 3 ساعت گفته است میتونیم در 1 ساعت توی انجام دیم. 150 نفر گفته است میتونیم با 50 نفر گذرانیمش. ایناش با در دست ما و شما هستند. برای همین همون قلینگ هم در دست شما هست. قلینگ از اسلام نیست. اگر گیریم امروز فریب از بیچاره هم دخترها را ما و شما فریب میدیم. فقط مهر باید در دست زن داده شود، همون دختری که شوهر میکنه. امروز ما میبریم پدری او را میتیم، مادری او را میتیم، تاغای او را میتیم، اکای او را پول میتیم. اینا از اسلام نیستند.
اینا را همش باید جمع کنیم. 500 دلار می شود، 1000 دلار می شود در دست همون دختره که عروس دادن در کار. او حقی وی است. و اون حالت من اگر مثال شه مثال ای جانب ما و شما کسی نباشد، شه اگر خودش جوانمردی کنه و پدر مادری او را یگان توفه کند، این حقی وی است. این است قاعده و قانون. برای همین از همه شما خواهش من همین است، آن چیزی که خدا و پیغمبر گفته است از همین رمکه بیرون نشوید. آن چیزی که قبول شدن قسم به خدا همش تکیه قرآن و حدیث دارد. هیچ کدام این سخنی خودی وی نیست. فقط خوب قبول کنین، از طعنه هیچ کس نترسین. این ممکن روز هفتم است یا روز دهم است، الکی امضا شدگی است، مجلس عالی در قبول می شود، از همون ساعت عملی می شود. ممکن که از تا هفتم را کدامید که مثال جمعگی خری میرین میخرین، کدامید که کدام معرکه دارین، همون روز امضا شد و فرمان برآمد قطع می شود. فقط اجرایش از ما و شما طلب کرده می شود. بسیار نیک می شود. بله مثال از برای دختر اینجا دا میگوید که یگان سر و لباس دادن میشد. بله چرا نمیتوانیم؟ ما برای دخترمان میتوانیم که اون 20 کرتایی که میدوزین که انصاف کنیم که قریب 80% آستین ندارد، مثال شما میتوانید که برای هم دختراتان یک 4 کرته است، 5 کرته است، خب دختر میتین آخه با حیاتون باقی باشد، اما دختر همراه شما است. باز دوام 1 ماه پس 2 ماه پس اگر باز همچو پدر همچو مادر گفته با لباسی نوش کنی، با رفتن لباسی نوش کردن میگیری. شر نیست که همین یک صندوق در 40-50 کرته و دیگر همه اینا پر کرده مثال روان کنی. ایناش وابسته با فکرهای خودتان، وابسته به انصاف خودتان است. دیگر اینجا در جای شرح توضیحش در دست خود شما است. یگان نفهمی دیگر داریم. انا اینم رفت. بله مولانا حق میگویند اونجا در سخن رفت که وقتی که این قلینگه ها که مثال کم گرفته شوند، پس دختر به قدر می شود و این جوان زود است که باید طلاق می دهد، باز مثال از پای زن نو می شود. البته این عقیده نادرست هم در ذهن ما و شما هم جای گرفتگی هست. بر این بابت سفارش دادند که بسیارتر از جانب پیشواها در باب طلاق صحبت رود. مردم از طلاق خبر دهند که طلاق چه عذاب دارد، طلاق چه بدبختی دارد، به مردم فهمانند. انشاءالله اگر ما فهمانیم بدبختی طلاق بدی طلاق، انشاءالله جوانای ما طلاق نمیکنند. فقط این طرف دیگرش هم بیان کردن که بسیاری طلاق ها از حساب چی می شود؟ از حساب نادرست رفتار دخترها می شود. مثال دخترها هم احترام های زیاد کنند، اخلاق حمیده شون استفاده برند، انشاءالله از این بلا و از این آفت نجات می یابند. دعا میکنیم. یک برادر روسیه می رفته است، در حقم دعا کنه، گفته است اینجا یک مبلغ 10 سامان دادن. یک برادر از قرغان تپه دعا کنه خدا به من مانند شما پسر عطا کنه. یک برادر دیگر جوشن نو نمازخوان شده است، گفته است دعا کنید. یک گروه برادران سفر روسیه دارند، اینا هم گفتن دعا کنید. و بابای حاجی حسن هم برای عائله‌شان که از دنیا گذشتگی بودند خیر کردن که در مسجد صرف کرده شود. در حق عائله‌ام گفتن دعا کنید، انشاءالله در حق وی هم دعا میکنیم. خدای مهربان این بندگانی که الحال نام گرفته شد، این مسافرهایی که دعای سفر دارند، خدا سفرهاشون با فیض و با برار بگرداند. و این برادری که نو نمازخوان شده است، باز هم خدای مهربان توفیقش بیشتر بگرداند. و عائله بابای حاجی حسن را هم خدا روحش را شاد و قبرش را پرنور و فرزندای خوب دارد. خداوند فرزندهای او را در حفظ امانش نگه دارد و بابای حاجی حسن خدا خاتمه بخیر، ایمان بسلامت و تنی صحت خدا نصیب و روزی گرداند. آمین و رب العالمین. خب از اون گوییم قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه
و جشن و مراسم ها در جمهوری تاجیکستان. قانون مذکور با تقاضای رشد جامعه عنعنه و جشن و مراسم ها را تنظیم نموده، با حفظ و ارزش های اصیل فرهنگ ملی و احترام با سنت های مردمی برای بلند برداشتن سطح اجتماعی و اقتصادی حیات شهروندان جمهوری تاجیکستان روان گردیده است. مقصد این لایحه‌ای که قبول می شود و این حکمی که از جانب رهبر برآورده می شود، فقط مقصد این است که بلند برداشتن سطح زندگی ما و شما، فقط از مشکلات نجات یافتن هر کدام ما و شماست. راستی بار پیش از آنی که من این برای شما تلاوت کنم خوانم، یک سخن حضرت عثمان یادم آمد که خدا رحمت و مغفرت کند. داماد پیغمبر خدا، دو دختر رسول اکرم در دست ایشان بود. یکی گذشت، دیگر دخترش را حبیب خدا به حضرت عثمان داد. وقتی که دویم دخترم که گذشت، حضرت عثمان که پیغمبر خدا دوست می داشت، گفت قسم به خدا اگر دختری سیومم که می داشتم هر آینه عثمان به تو می دادم، لیکن دختری سیوم ندارم. این یک محبت به حضرت عثمان بود. حضرت عثمان از جمله مردهایی بود که عشره مبشره می گوییم از 10 یار بهشتی یکی از آنها حضرت عثمان بود. بسیار سخاوت من مرد بود، بسیار سخی بود، لیکن سخاوتش را در جای روان میکرد که خدا و پیغمبر راضی باشد، نه در غیر آن چیزی که خدا و پیغمبر راضی نباشد روانه نمیکرد. انمون حضرت عثمان از سخنش یادم آمد که ان الله قد ینزل بالسلطان ما لم ینزل بالقرآن. ببینید جمله را، معنای بلندی جمله را برادرای عزیز خیلی با دقت باشید. ان الله ینزل بالسلطان ما لم ینزل بالقرآن. خداوند برپا می کند بسیاری حکمهای خود را به واسطه پادشاهان ولم ینزل بالقرآن. معنای دیگری ترجمه دوام این سخن حضرت عثمان این است که اگرچنده که چندین داعی ها اگر دعوت هم که کنن از روی قرآن و این نتیجه نمی بخشد، وقتی که سلطان اگر حکم کرد هر آینه حکم صادر می شود. سال 1999 این مسئله ها را بار دیگر بیدار کرده بودند، لیکن 8 سال گذشت ما داعی ها گوییم یا ما واعظا گوییم یا ما امام ها گوییم، هرچند که مردم خبر دادیم، شاید که در بعض انسان یعنی نادرن یک چند نفری هستند شاید که اونها بهره گرفته باشند، لیکن اکثریت این قبول نمی کرد. وقتی که سلطان دستی بر این عمل خیر زد، همگی این پذیرفتند، همگی قبول کردند. زیرا که الناس علی دین ملوک میگویند، مردم در دین پادشاه هست. بسیار هم یک حکم عادلانه هست، قسم به خدا حکم عادلانه هست. چنان عمل نشان داد که در پیشگاه پروردگار خدا داناست آنقدر اجر و پاداش بلند گرفته است، آنقدر اجر و پاداش بلند گرفته است. این نه برای باور کردن یکی مبادای شما فکر نکنین که ما مقصد یگان رابطه باشد یا یگان غرض و مقصد داشته باشم. والله که یگان چیزی نیست. فقط آن چیزی که گفتن از قرآن است، آن چیزی که گفتن از حدیث است، آن چیزی که گفتن از کتابهای مذهب امام ابو حنیفه هستند. از هیچ کدام این بیرون نیست. فقط یک دلسوزی کردن،
فقط ما و شما اگر قبول کنیم، ما و شما هر گونه جمله ها و کلمه های نادرست در راست یک برادری که وقت دعوتی در همین راه کرد، ما و شما در او پیوند نکنیم. ولی یک جمله برآمده است وقتی اگر میخواهی که همین در مردم رسانی، ای وای ملای دولتی است میگه. این به فرهنگی ما را ببینید، این به معرفتی ما را ببینید. حتی در برآمد همین شبه هم همین وجود داشت که ملای دولتی. آخر همه ملاهای تاجیکستان در همین دولت زندگی میکنند. هر یک عملی که خلاف قرآن حدیث باشد وای قبول نیست، لیکن اون چیزی که قرآن حدیث میگوید وای البته از زبان کسی که برآید وای قبول است. حضرت سعدی یک مصرع های شعری گفتن، میخواهم امین خوانم برای شما، یک دلسوزی نسبت مردم نشان میدهد. بعدا من این لایحه را برای شما میخوانم. یکی از بزرگان اهل تمیز حکایت کنند ز ابن عبدالعزیز که بودش نگین در انگشتری، فرو مانده در قیمتش مشتری. حکایت میکنن از بچه حضرت عمر، از بچه عبدالعزیز عمر ثانی که یک انگشتری داشت، میگوید یک چله داشت، بسیار چلش قیمت بود بی نهایت، هیچ خریدار یافت نمیشد که این چله را خرد، بسیار قیمت بود. قضا را در آمد یکی خشک سال، که شد بدر و سیمای مردم هلال. چو در مردم آرام و قوت ندید، خود آسوده بودن مروت ندید. قضا الهی شد و مردم فقیر ماندند، مردم دسترخوانهایشان کم بغل شد، در دسترخوانها دیگر چیزی یافت نمیشد. مردم بسیار بسیار لاغر شدند، چهره هاشان الکه گوییم که دیگر یک رنگ دیگر پیدا کرده بود. پس بچه عبدالعزیز این حالت مردم دید، بسیار ناراحت شد که این مردم من، این ملت من در این عذاب و مشقت روز میبرد، بسیار بسیار این برای خود پسند نکرد. یعنی خودم راحت کنم و مردم عذاب کشد، این برای خود و اختیار نکرد. چیکار کرد؟ بفرمود و بفروختندش بسیم، که رحم آمدش بر غریب و یتیم. دید که بسیار غریب ها و یتیم ها عذاب کشیده ایستادند. در حال حکم کرد که هر کسی که این مبلغ میارد، این نگینه از آن او می شود. فقط نگینش قیمت بود، همین نگین چله من از آن کسی می شود که همین مبلغ اگر پیدا کند. با یک هفته نقدش به تاراج داد، به درویش و مسکین و محتاج داد. آمد خریدار این نگین را خرید، در عوض این نگین بچه عبدالعزیز یک هفته اینه خوراک مردم خرید و داد. تمام مردم دوام یک هفته از تمام غذا میگه تأمین کرد. فتادن در وی ملامت کنان، که دیگر به دستت نآید چنان. بعداً شاید مشاورای نادرست داشت، همنشینهای ناخوب داشت، در حال ملامتش کردند. گفتن ای ابن عبدالعزیز، این نگینی که در چله تو بود، دیگر این گونه نگین را تو هیچ وقت دریافت کردن نمیتوانی. تمام گفت. چگونه ای که امروز بعضی از بعضی را ملامت میکند. شخصانی که این مسئله ها را نادیده میگیرند، شخصانی که غرض شخصی دارند، شخصانی که شاید از این مراسم ها برای خود یگان فایده ای میبرند و غم مردم نمیخورند. طبق قرآن و احادیث رسول اکرم سخن مجتهد عمل نمیکنند.
بلکه فقط طعنه میکنند، فقط ملامت میکنند که فلانی فلان گپ زد. هر یک انسانی که هر سخن میگوید پیشگاه خدا در البته وای جوابش رو میگوید. مشاورا مصلحتچی های ابن عبدالعزیز گفتن این گونه نگین را دیگر تو دریافت کردن نمیتوانی. لیکن حضرت چی گفتند؟ مرا شاید انگشتری بی نگین، نشاید دلی خلق اندوهگین. گفت من همین انگشتی که دارم، همین انگشتری که در دست دارم، همین برای خود قبول کردم اگرچه نگینم نداشته باشد. لیکن برای من گفت قبول نیست زمانی که دل مردم من غم اندوه داشته باشد، زمانی که مردم من ناراحت باشد، زمانی که مردم من کمبغل باشد و این گونه نگین در دست من باشد، این عین به انصافی است. گفتند در اصل امروز شما برادرای عزیز و گرامی، شما خوب با دقت باشید، خود معنای همین صدقه یا حکمت صدقه در قرآن بحر چی باشد؟ شما می توانید برادرای عزیز شما سوره توبه را تماشا کنید. سوره توبه امروز قرآن با زبان روسی هم ترجمه شده است. خداوند انما الصدقات للفقراء والمساکین میگوید. ببین الله میگوید صدقات خوب است، صدقات نیک است، صدقات پاداش دارد، صدقات اجر دارد. لیکن از صدقات باید فقط فقیرها و مسکینها استفاده برند. ببین صدقات فقط برای فقیرها و مسکینهاست. امروز خودتان از روی انصاف گپ زدید. آیا همین صدقات های ما و شما بهر کی روانه شده است؟ همین شخصایی که معرکه های دبدبناک میکند کدام فقیر از لب نان همو خوردگی است؟ هیچ کدامیتون. صدقات الله در قرآن صراحتا بیان دارد باید فقیر و مسکین خورد. مثال من مثال میارم. آیا من از جمله فقیر و مسکینم؟ در همه صدقات من حضور دارم، ببین شما حضور ندارید. آیا صدقات برای من است یا برای شما؟ برای شماست، برای من نیست. الله بیان دارد. افسوس که اینها را ما چگونه در ذهن مردم در آوردیم که نان زیر پا نکن که اوبال است، بیچاره نان میبینن میترسه. لیکن در ذهن مردم ندر آوردیم که این صدقاتی که داری، این صدقات فقط باید برای یتیم و فقیر و مسکین و بیوزن و بیچاره باشد. این ما نفهمانیدیم. صدقات باید اینها استفاده برند. صدقات ما الها در راه نادرست می روند. دیگر این که حکمت صدقات چی است؟ صدقات حکمتش این است که بندگان خدا بای و بدولت شوند. ببین صدقات حکمتش این است که باید سطح زندگی مردم بلند بردارد. لیکن عکس شده است. صدقات حکمتش همین بود است که آدم دارا آدم نادار وقتی که پول و مال میدهد ویم باید که ثروت و دولتدار شود. لیکن برعکس ما همون آدمی که ندارد شرایط و پروردگار و پیغمبرش امر نکرده است وی صدقات داده ایستاده است. این در اصل خطا است، نادرست است. حضرت لقمان خدا رحمت کند میگه نکو گفت لقمان که نازیستن به از سالها بر خطا زیستن. ببین نکو گفت لقمان که نازیستن. ای مردم گفت. حضرت سعدی میگوید، حضرت لقمان میگوید مردن شما بهتر است، زیر خاک بودن شما بهتر است زمانی که در حیاتون غلط زندگی کنید. اگر زندگی خطا کنید، زندگی نادرست کنید، از زندگی دیده مردنتون بهتر است. در اصل زندگی ما خطایا داشت. یکی از خطایهای خطرناکترین او انا همین معرکه های اسراف و بی معنی و بی اصل که وجود داشت، انا همین بود که سطح زندگی ما و شما را کساد کرد. ما و شما را گوییم که تماما از ثروت و دولت بیگانه کرد. حبیب خدا در دعاش میگوید برادرای عزیز
اللهم اینی اعوذ بک من الفقر والجبن. پروردگارا به سوی تو پناه طلب میکنم از ناداری، از کمبغلی، از ترسانچکی، از بیغیرتی به سوی تو پناه طلب میکنم. بین حبیب خدا به سوی خداوند از کمبغلی پناه طلب میکند، زیرا میدانست که کسی کمبغل شود وای فردا پیروی نصرانی ها میشود، وای فردا در یک جریانی که عاقبت وای هلاک شدن و دوزخ است، همون جریان وای با پول میخرد وقتی وای فقیر باشد. امروز این ما و شما دیده ایستاده. حبیب خدا گفتند بادروا بالاعمال صالحه، ای مردم در عملهای صالح سراسیمه باشید. چرا؟ این جمعه میخواندگی شما عملی صالح است، در همین جمعه خواندن سراسیمه باشید. سببش در چی باشد؟ فستكون فتن كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمن ويمسي كافر ويمسي مؤمن ويصبح كافر ويبيع دينه بعرض من الدنيا. حبیب خدا گفتند زیرا این که زمان می شود فتنه مثل باران می بارد، اختلاف مثل باران می بارد. سحر شما مسلمان بیگاه کافر می شوید، بیگاه مسلمان سحر کافر می شوید. شما دین خودتان به یک پارچه دنیا می فروشید. این سخن حبیب خدا بود، این از باب معجزات بود. امروز وقتی که ما و شما اگر سخنرانی را هم شب گوش کرده باشیم، هر یک دولتی را که خواهند که مجک کنند نابود کند، دشمن اول کمبغلش میکند. وقتی نادار که شدی مجبور میشوی که در دین و در حکم وی داخل شوی. از این خاطر برهم دادن اینها، از بین رفتن اینها، شما تصور نکنین که مرده های شما بی ثواب ماندن، مرده های شما ناراحت شدن. نه برادرای عزیز و گرامی، این عقیده غلط از فکرتان دور کنید، زیرا اینکه عقیده اهل سنت و الجماعه، عقیده ما و شما این است که ثواب خیر احسان بر روح مرده هامان میرسد. مقصد اگر پدر تو گذشتگی است، مادر تو گذشتگی است، دستت میرسد، رو حج کن، ثواب حجت در روحش ببخش، ثواب حج میرسد. دستت میرسد، یک بیچاره و یک مسکین و یک فقیر یاردم کن، ثوابش بر روح پدر و مادر تو میرسد. شرط نیست که تو روز پنجشنبه 5 6 یا 10 نفر دعوت کنی، همون روز خیر احسان کنی، همون ثوابش بر روح پدر تو برسد. نه، بلکه چرا شما یک مثال عادی هم امشب هم آوردن، اینم ما در چند معرکه هم گفته بودیم. آیا این مردم عرب دستشان نمیرسد؟ شما میدانید که فرزندی که در خانه عرب تولد می شود، همان روز در بانک همون عربستان $1 میلیارد به نامش میگذرد. $1 میلیارد به نام بچه عرب میگذرد، زیرا پدر او میلیاردر است. چرا وای برای او کردن همین صدقات مشکل است؟ اما کو 400 500 سامانی داریم، خیر احسان میکنیم، میتوانیم کو وای $1 میلیارد دارد، وای نمیتواند، وای میتواند. لیکن عقیده اونا چیست؟ عقیده اونا این است که این معرکه ها را در این روز انجام دادن، این طبق گفته قرآن حدیث نیست. من در این روز اگر پول خود ما روان کنم، در پیشگاه خدا گناهکار می شوم. این از عقیده درست. برای همین برادرای عزیز و گرامی، خیر احسان ثوابش بر روح مرده ها می رسد، ثوابش می رسد. فقط نه در این روزهای مخصوص، نه در سرتخته، نه در 3 بیگه، نه در 7، نه در جمعگی، نه در 20، نه در 6 ماهگی و نه در سال. اینا هیچ رابطه به دین اسلام ندارند. شما در دوام همین 2 ماه فکر میکنم تمام عالم های تاجیکستان گوش انداختین، از کدام همون شنیدین که وای گفته باشد که همینا اساس و حجت اسلامی داشته باشند؟ نشنیدین. دعوای مردم گوش کردین، مردم بداد آمدن، بجان آمدن. خاطرهامان جمع نیست. خب من بابی سیومش میخوانم، چیزای لازمی در کاریشم.